اولین شخصیتی که بررسی میکنیم امام زین العابدین علی ابن حسین رضی الله تعالی عنهما. امام زین العابدین چه مکانتی داره در جامعه اسلامی سنی خودش؟ ایشون در مدینه منوره بین اهل سنت زندگی کرد به عنوان یکی از فقهای اهل بیت، فقهای سنی اهل بیت. اهل بیت فقهای شیعه نداشتن، رافضی نداشتن. این نقطه رو خیلی من روش تاکید میکنم، بین سنیان و بین شیعیان. بعضی از عوام سنی فکر میکنن که ائمه اثنا عشری که شیعه درست کرده اینا شیعه بودن، یک نفرشون هم شیعه نبوده. و ایشون در میان فقهای اهل سنت زندگی کرد، در میان عموم اهل سنت زندگی کرد، علمشون از اونها فرا گرفت، دوباره به اونها آموخت، مثل هر انسان دیگری یاد میگیره، به دیگران یاد میده. همراه با بقیه مسلمان های اهل سنت و جماعت در مسجد رسول خدا صلی الله علیه و سلم نماز میخوند. او از بزرگتر از خودش سوال میکرد، دیگران از او سوال میکردن. و برعکس اون چه که باندهای شیعه ساز میگویند، هیچ گونه مجلس سری نداشت، مجلس پنهانی نداشت، ظاهر و باطنش یکی بود و هیچ چیزی از امام زین العابدین علی فرزند حسین دیده نشده، شنیده نشده، نقل نشده که با عقاید اهل سنت مخالفت داشته باشه. خودش فرزند حسین از امهات مؤمنین، از مادران مؤمنان یعنی همسران پیامبر و از گروه از تابعین روایت نقل کرد. یعنی بعضی از تابعین استادشان، امهات مؤمنین استادشان، عایشه استادشه، عایشه ام المؤمنین صدیقه طاهره که نفرین خدا بر دستگاه های تبلیغاتی رژیم و غیر رژیم باد که همسران پیغمبر را اهانت میکنند. علی بن حسین زین العابدین از 10 نفر از تابعین و امهات المؤمنین روایت نقل کرده، یا ببخشید 10 نفر از او روایت نقل کرده. خودش از گروهی از تابعین و از امهات المؤمنین روایت میکنه. از مقدمه افرادی که از زین العابدین نقل میکنه که از بزرگان اهل سنت، از محدثان بزرگ اهل سنت و جماعت در عصر خودشه، که امام زهریه. با عنوان مثال ابن وهب از مالک نقل میکنه که در خانواده رسول خدا صلی الله علیه و سلم در عصر خودش یعنی مثل علی ابن حسین نبود. و هکذا عبدالعزیز ابن ابی حازم از پدرش نقل میکنه که گفته من در میان هاشمیان فقیه‌تر از علی ابن حسین ندیدم. وقتی که امام زهری علی ابن حسین رو ذکر میکرد گریه میکرد و میگفت که این زین العابدین بود، زینت عبادت کنندگان بود. از زید بن دوستی عاقلانه اینه، دوستی جاهلانه هندل زدنه، سینه زدنه، به اسمشون تجارت کردنه. از زید بن اسلم روایته که من با در میان اهل قبله، یعنی در زمان خودش،
مثل علی ابن حسین ندیدم، یعنی در میان مسلمانان. صالح فرزند امام احمد میگه که ابن شهاب میگوید من در میان قرشی ها بهتر از علی ابن حسین ندیدم. سفیان میگه که من از زهری شنیدم که میگفت بیشترین همنشینی من با علی ابن حسین بود، زین العابدین. از زهری سوال شد که چرا از علی ابن حسین روایت زیادی نقل نکردید؟ جواب داد که من با او زیاد همنشین بودم، لیکن او کم سخن بود، حرف زیاد نمیزد، حدیث زیاد نقل نمی کرد. و مالک میگوید، امام مالک، که در میان اهل بیت رسول خدا صلی الله علیه وسلم مثل علی ابن حسین وجود نداشت. این مکانت امام زین العابدین در میان برادران اهل سنت خودشه. و یحیی بن سعید نقل میکنه که علی ابن حسین زین العابدین میفرموده که اولا میگه که خودش از فاضلترین هاشمیان بود و میگفت که ای مردم، ما را به خاطر اسلام دوست داشته باشید، همچنان که اسلام دستور داده ما را دوست داشته باشید. دوستی شما بر ما یک آری شده. اینو به مدعیان تشیعش میگه. وقتی که شایعه ها دوباره عود کرد، شایعه امامت و شایعه ولایت دوباره عود کرد و اینا سبب اذیت و آزار او میشد، امام زین العابدین فوری انکار میکرد، بر ضد اینها قیام میکرد. همین هایی که لباس اهل بیت، دوستی اهل بیت پوشیده بودند، با وجودی که بر علیهشون موضع میگرفت، لیکن پیش حکومت اذیت میشد مثل هر رهبری. ولذا میگفت ای اهل عراق، دوستیتون دوستی اسلامی باشه، این دوستی شما برای ما یک آر شده. در روایت دیگه میگه که میفرماید که شما دوستیتون چنانه که مردم از ما رو پیش مردم مکروه کرده اید به خاطر دوستی شما. عبدالله بن وهاب میگوید که گروهی پیش علی بن حسین آمدند، ازش تعریف کردند. جواب داد که چقدر شما دروغگویید، چقدر گستاخید پیش خداوند. ما از صالحان قوم خود هستیم، همین که ما از نیکان قوم خود هستیم کافیه، یعنی چرا غلو میکنید؟ این در زمان خودش. اگر الان می بود چی میگفت؟ اگر الان این زندیق هایی که در این حوزه های زندقه و شرک و ضلالت و گمراهی و فساد اخلاقی ادعای دوستش میکنند و اینا رو میدید چی میگفت؟ اون زمان میگفت که شما بر ما آر هستید، غلو نکنید. این مطالب و طبقات ابن سعد 514 نقل میکنه. تاریخ دمشق 41 صفحه 391-92. علی شهرستانی هم راجع در کتابش وضوء النبی جلد 1 صفحه 451 نقل میکنه.
اختیار معرفت الرجال جلد 1 صفحه 336، بهار مجلسی جلد 25 صفحه 288، معجم رجال الحدیث خویی جلد 15 صفحه 134، قاموس رجال ششتری جلد 10 429. این عبارت وحشتناک رو میارند که درست هم است اتفاقا، بسیار وحشتناک. و اگر همین روایت رو بهش عمل میکردن، امروز اختلاف بین شیعه و سنی نمی بود و امروز غلوی در شرکستان ایران نمی بود، بگذاریم از شرکستان عراق. روایت میکنند که ان الیهود احبوا عزیرا، یهودیان عزیر پیغمبر را دوست داشتند تا حدی که درباره‌اش چیزهایی گفتند که نه عزیر از اونهاست و نه اونها از عزیر. و مسیحیان عیسی را دوست داشتند، درباره عیسی چیزهایی گفتند که نه عیسی از اونهاست و نه اونها از عیسی، یعنی در راهش نیستند. ما بر همون روش هستیم. گروه از شیعیان ما را دوست خواهند داشت تا اینکه درباره ما همان چیزی را بگویند که یهودیان راجع به عزیر گفتند و مسیحیان راجع به عیسی گفتند. فداهم منا ولا نحن منهم، نه اونها از ما هستند و نه ما از اونها. بنا به این سخن حضرت امام زین العابدین، تمام این استبلهای تبلیغاتی، تمام این حوزه های شرک و بدعت از خمینی تا کلینی هیچ ربطی به آل بیت ندارن. هر کسی که امامت بتراشه، ولایت بتراشه، از اهل بیت نیست، دشمن اهل بیته. همچنان که کسی که عیسی را خدا بکنه از عیسی نیست، دشمن عیسی است. همچنان که کسی عزیر رو خدا بکنه از عزیر نیست، دشمن عزیره. اینه که این نگرشه که اعتدال میاره و این نگرش همون نگرش اهل بیته و نگرش بقیه مسلمانانه. دوباره احتجاج طبرسی جلد 2 صفحه 29 نقل میکنه که میگه اینها که بر ما گریه میکنن پس کی ما رو کشته؟ شیعیان خودش در عراق میگه. امروز هم همین اشکای تمساح در سراسر مناطق شیعه نشین ریخته میشه، با وجود خودشون کشتنش، با وجودی که خودشون کشتنش، با خذلانشون، با نقض بیعتشون، با نقض و شکست بیعتشون و بقیه خیانتایی کردن. خب تظاهر به حب آل بیت میکردند که این چنین دوستی افراطی در واقع اصابه به اهل بیت بود. چرا؟ چون به اونها چیزهایی نسبت میدادند که اونها نگفته بودند. همین چیزهایی که استبلهای تبلیغاتیشون امروز در تلویزیون بهشون نسبت میدن. کدوم مادر در دنیا از پشت شیر داده که اینا به اهل بیت نسبت میدن؟ اینا دوستیه؟ کدوم پیغمبر از مرد شیر خورده؟ اینا ادعای دوستیه؟ اینا دشمنترین دشمنانن، لیکن در لباس دوستی اومدن، بعضی از مردم مقلد خود کردند و خرشون کردن، سوارشون شدن. و به زعم خودشون اینجا اونجا پخش میکردند که یکی از اهل بیت امام و مفترض الطاعه، واجب الطاعه، وقتی میبینند که اون امام زنده اعلان نمیکنه، گفتن که بله به تقیه کرده. تمام دین رو با تقیه، با فری، با نیرنگ. تقیه یعنی نیرنگ مذهبی. تقیه که شیعه درست کرده یعنی نیرنگ مذهبی که از نفاق هم بدتره. و این چنین نگرشی نسبت به اهل بیت یک تحقیر اونهاست. چنین نگرشی که هر کاری که
اونها انجام بدن بگن تغییر کردن، این تحقیر اهل بیته. بل کسی که امام واجب الطاعه و واجب نیست که برای حفظ خودش دین رو ضایع بکنه. ولذا وقتی که امام زین العابدین این حرفا رو میشنید میگفت که از خدا بترسید، اهل بیت پیغمبر را اذیت و آزار نکنید با این شایعاتون. و در ضمن از این روایت ها شناخته میشه که فهمیده میشه که این روایت های افراطی که راجع به اهل بیت میگفتن، سخنان افراطی که راجع به اهل بیت میگفتن، اونها رو بین مردم مبغوض میکرد. برای که بعضیا فکر میکردند که نکنه اینا ادعا میکنند که منصوص از طرف خداوند هستند، خداوند نصبشون کرده. و وقتی ببینند که اونها اگه خداوند نصبشون کرده و قیام نمیکنن، خب معلومه که مردم بعدشون میاد خداوند شما رو مکلف کرده و قیام نمیکنید، یا اینکه پس چرا ادعا میکنید که شما امامید؟ امام زین العابدین علی بن حسین بعد از وفات پدر بزرگوارش، بعد از شهادت پدر بزرگوارش، بار دیگه همون تهمت هایی که، همون افتراهایی که باندهای سبعی به خصوص در عهد جدش علی بن ابی طالب اینجا و اونجا راجع به امامت شایع کردن، دوباره سر بلند کرد، به خصوص از منطقه عراق، همون جایی که ابن سبع درش تبعید شده بود و باندهای باطنی خبیث در اونجا تخم کرده بودند. لیکن خود امام زین العابدین به سرعت اونها را رد میکرد. به عنوان نمونه جعفر ابن محمد از پدرش رضی الله تعالی عنهم جمیعا نقل میکنه که شخصی پیش پدرم اومد، یعنی علی ابن حسین، گفت که راجب ابوبکر نظرت چیه؟ گفت که از صدیق سوال میکنید؟ گفت که قلت یرحمک الله تسمیه صدیق، خدا رحمتت کنه اونو صدیق میذارید، اسم میذارید؟ قال که مادرت بی فرزند باد، قد سماه صدیق من هو خیر منی و منک، شخصی که از من و تو بهتره او رو صدیق نامیده. رسول خدا صلی الله علیه و سلم و مهاجران و انصار او رو صدیق نامیدن. فمن لم يسمه صدیقا فلا صدق الله قوله في الدار الاخره، کسی که او را صدیق ننامد در برش دعای وعد میکنه خداوند قولش را در آخرت تصدیق نکند. برو ابوبکر و عمر را دوست داشته باش، اگر گناهی داشته باشی بر گردن منه. اینو تاریخ دمشق نقل میکنه، جلد یک سوال کننده عامیه دیگه، جلد 1 صفحه 389. محمد ابن علی ابن حسین از پدرش نقل میکنه که گروهی از اهل عراق اومدن پیش پدرش، سخن از ابوبکر و عمر گفتن و بدگویی کردن، دوباره به عثمان شروع کردن. بهشون گفتم که اخبرونی
به من بگید که شما از مهاجرینید، همونهایی که قرآن راجع به اونا فرموده که الذین اخرجوا من دیارهم، اونهایی که از خانه و کاشانه خودشون، از کشور، از شهر خودشون اخراج شدن، تا جایی که تا آخر آیه رو خوند که اولئک هم الصادقون، اینها راستگویانند. مهاجران قرآن صادق نامیده، صدیق و صادق، صدیق کثیر الصدق، همه مهاجران صادقند به نص قرآن، اولئک هم صادقون. خب اما رافضیان کوردل ابوبکر و عمر رو جبت طاغوت میگن، قرآن میگه اونا صادقن، این ابلیس ها میگن اونا نه که کاذبن، جبت طاغوت هم هستن. کی راست میگوید؟ آخوند دروغگو یا کتاب خداوند؟ وقتی این آیه رو خوند گفتن نه ما از اینا نیستیم. گفت که آیا شما از کسانی هستید که خداوند راجب اونها فرموده که جایگاه خود را آماده کردند و از قبل مؤمن بودند، راجب انصار که اونها رو خداوند تا آخر آیه که میفرماد فاولئک هم المفلحون، اونها رستگارانند. سوره 8 آیه 8 و 9. قالوا لسنا منهم، ما از اونا نیست، نه از اینهاییم نه از اونا، چون وقتشون تموم شده. میگه که من بهشون گفتم که شما از اونها تبری جستید و گواهی دادید و اقرار کردید که از اونا نیستید، و من گواهی میدم که شما از گروه سومی هم که قرآن گفته نیستید، اونهایی که بعد والذین جاءوا من بعدهم، بعد از مهاجرین انصار آمدن، میگویند ربنا اغفر لنا والاخوان الذین سبقونا بالایمان، ای بار خدایا مغفرت کن ما را و برادران ما را که در ایمان بر ما سبقت گرفتند، ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا، در دل ما کینه و حسدی بر کسانی که ایمان آوردند قرار مده. ربنا انک رؤوف رحیم، ای بار خدایا تو رؤوف مهربانی. بعد گفت که قوموا عنی لا بارک الله فیکم ولا قرب دورکم انتم مستهزئون بالاسلام ولستم من اهله. بلند شید که خداوند بهتون برکت نده و خانه هاتون رو نزدیک نکنه، شما به اسلام مسخره میکنید و از اهل اسلام نیستید. عبدالعزیز بن ابی حازم از پدرش نقل میکنه که گفت من هاشمی فقیه‌تر از علی بن حسین ندیدم. وقتی که ازش سوال شد که خیلی مهمه که منزلت ابوبکر عمر پیش رسول خدا صلی الله علیه و آله چگونه بود، اشاره به قبر کرد، گفت همون منزلتی رو که الان دارن. الان منزلتشون کجاست؟ منزلتشون همین بود. فردای زندگی که بلند نشه که آقا نزدیک قبر شدن هم منزلتی نداره، میگن در آن هم اینا میگن. در کتب شیعیان هم آمده که زین العابدین ابن حسین کنیش ابوبکر بود. کشف الغمه جلد 2 صفحه 74. شما در تاریخ مدعیان تشیع صفویه تا الان یک نفر پیدا میکنی که ابوبکر باشه و یکی از فرزندانشو عمر نامید، همچنان که مفید در ارشاد ذکر میکنه. خداوند میگه بیشترین چیزی که من دوست دارم
آه و ناله و فریاد بندگانمه. میگه من نسبت به توبه بندگانم چنان خوشحال میشم که کسی گم شده ای را گم کرده باشه و پیداش کنه. میگه مثال بزنید کسی که تمام توشه و هوشاش و آب و نانش روی شتریه، زیر درختی خوابیده، بلند میشه اون شتر با همه چی رفته، چقدر غمگین میشه، مرگشه نه؟ دوباره اونو پیدا کنه چقدر خوشحال میشه. من نسبت به توبه بندگانم چنان خوشحال میشم که به سوی من باز میگردن. برای که صلح لمحه، صلح با خداوند واسطه نمیخواد. صلح با خداوند نه شاه میخواد و نه گدا. یا ربی میگه لبیک یا عبدی. همین که میگه ای خدایا، که بنده من حاضرم، تو کجایی؟ من دنبالت میگردم. هزار بار توبه شکستی، بازا بازا که درگه ما درگه نومیدی نیست. خداوند غفور رحیمه. میگه اگر مثل دریا، آب دریا گناه کرده باشید توبه کنید، من همه رو میبخشم و چیز از ملک من کم نمیشه. همنشین بودنش با عروه بن زبیر، اونم درسات طولانی. عروه بن زبیر مخالف علی بن ابی طالب بود. این دلیل بر اینه که بین دو نفر کراهتی نیست. اگر امامتی می بود و مخالفتی بین دو، با هم نمی نشستن. بالاتر از این کسانی که پشت سر بنی امیه نماز نمی خوندن انکارشون میکرد. میگفت که نه، نماز پشت سرشون جایزه. حد اکثر چیزی که هست اونا عاصیان، گناهکارن، نماز پشت سر گناهکار جایزه. همه اینها نشون میده که ادعای امامت باطله و توطئه بیش نیست و امام زین العابدین نه به امامتی که شیعیان درست کردن اعتقادی داشت و نه به چنین چیزی باور داشت و نه اونو قبول داشت و بلکه نمیشناختش هستن. و موضعش هم راجع به علمای اهل سنت، برادران خودش، این بود که در میانشون علمی آموخت و دیگران هم یاد میداد. و هر جا که علمای سنت نشسته بودن میرفت می نشست باشون و اعتراف میکرد که جز آنچه را که از مردم یاد میگیره چیز دیگری نمیدونه. و اگر کسی می اومد سوال میکرد نمیدونست، اونو میفرستاد پیش که از اهل علم، از اهل سنت. با عنوان مثال مالک میگه که نافع ابن جبیر به امام علی ابن حسین گفت که شما با اقوامی می‌نشینید که از شما کمترن. ایشون گفت که من با کسی میشینم که از جلسش به نفع دین من باشه. هر که میخواد باشه. مالک میگه که عبیدالله ابن عبدالله ابن عتبه ابن مسعود از عالمان بزرگ بود. و همچنین علی ابن حسین از اهل فضل بود و می اومد پیشش، با وجود که اون در نمازش طول میداد ایشون منتظر میمون تا اینکه نمازش تمام بشه و پیشش بشینه و درس یاد بگیره. هشام بن عروه نقل میکنه که علی ابن حسین پیش غلام عمر
علم آموخت غلام عمر ابن خطاب، استاد مولای عمر ابن خطاب، استاد زین العابدینه. هشام بن عروه نقل میکنه که علی بن حسین با سواری خودش میرفت مکه و باز میگشت و بدونی که شتر یا سواریشو هیچ گونه اذیت آزاری بکنه. و کان یجلس اصلا مولا عمر، و با پیش مولای عمر، پیش غلام عمر یا مولای عمر می نشست. یکی از قریشیان بهش گفت که تو قریشی هستید، قریش رو ترک می. یه شخصی بهش گفت، ازش پرسید تو قریشی هستید، قریشیان رو ترک میکنی میری پیش بنده از بنی ادی، پیش غلام عمر میری؟ علی چه جواب محکمی داد؟ گفت که انما یجلس الرجل حیث ینتفع، انسان جایی میشینه که نفع ببره، هر که سودی ببره. من دنبال علم میرم. نگفت که علم من از آسمانه. و این موضوع رو تاریخ دمشق جلد 1 صفحه 368 نقل میکنه. عبدالرحمن بن اردک میگه که علی بن حسین داخل مسجد میشد، راه در میان مردم میرفت تا اینکه با زید بن اسلم در حلقه زید بن اسلم مینشست. نافع بن جبیر بن وطن بهش گفت غفر الله لك، خدا ببخشید، تو سرور مردمی میاید تا با این غلام بشینید؟ جوابش این بود که علم طلب میشه، انسان به سوی علم میاد هر جا میخواد باشه. تاریخ دمشق جلد 41 صفحه 369. زهری میگه که من احادیث را بر علی بن حسین نقل کردم. وقتی تمام شد گفت احسنت بارک الله فیک هکذا حدثنا، خدا برام دعای خیر کرد. گفت بله منم این حدیث رو این حدیث رو شنیدم. اینا نشون میده که اهل بیت، علمای اهل بیت مثل بقیه مردم میرند علم یاد میگیرند. علم پیششون نمیاد، علم آسمانی نیست، علم لدنی نیست، کتاب خاصی ارث نبرده بودن، بلکه در جلسات علما می نشستن و علم یاد می گرفتن. و کتب اهل سنت و جماعت از اونها چیز دیگری غیر از اینکه از بقیه علما نقل کردن هم نقل نکردن. علوم الهامی و علوم غیبی نقل نکردن. در قرآن اهل بیت راجب همسران پیغمبران اومده، راجب همسر شعیب اومده اهل بیت، همسر موسی اهل بیت، ابراهیم اهل بیت و هکذا. و اینجا که نوبت همسران پیغمبر میشه بهشون فوش میدن. این دلیل بر چیه؟ دلیل بر اینه که این مکتب و این آیین برای هدم اسلام بنا شده. تشیع رو فقط اسم ظاهریش کرده تا مردم فریب بخورن. و اما چون علی دختر پیغمبر رو گرفته، جزو خانواده پیغمبر شده و بعداً آل علی و آل عقیل و بنی هاشم همه شدن جزو اهل بیت. چون پیامبر فرموده علی از اهل بیت منه، دقت میکنین 5 نفر که زیر عبا بردن اینا اهل بیت منن، اینا جزو اهل بیت میشن و هکذا آل عقیل و دیگران. بعضی از علما بر اینن که همه امت پیغمبر از اهل بیت پیغمبره. پیغمبر فرموده انا جد کل بر متقی، من جد هر نیکوکار و متقی هستم.
از همه آخونده سوال کنید که آقا توحید یعنی چی؟ بهت میگه آقا توحید یعنی خدا یکیه. یعنی توحید آخوندها با توحید ابو جهل یکیه، با توحید ابو لهب یکیه. و از اینجاست که بنده همیشه این بیت خدمتتون میخونم که در عجم گردیدم و هم در عرب، مصطفی نایاب و ارزان بو لهب. این خاطره. پس بریم سراغ توحید. پیامبر اسلام صلی الله علیه وسلم و فداه ابی و امی و همه انبیاء راستین، نه دروغین، راستین، انبیاء راستین، اولوالعزم و غیر اولوالعزم، دعوتشون یکی بوده. اما انبیاء دروغین دعوتهاشون در تضاد با انبیاء راستینه. چرا انبیاء راستین دروغین داریم؟ برای که به ضد هذا تمیز الاشیاء، هر چیزی به ضد شناخته میشه. اگر خیر شر نمی بود خیر شناخته نمی شد. و این موضوع عقلیه که من زیاد الان نمیخوام سراغش برم. همه دعوت انبیاء راستین بر یک محور میچرخیده، توحید الهی. اما خرافیان، مکاران، ویرانگران فکری در همه تاریخ کارشون خراب کردن و لجنمال کردن حقایق دین از راه خود دین بوده. اینها اسمشون مدعیان بوده. و خطر اینها بنا به سخنان رسول اکرم صلی الله علیه وسلم حتی از دجال هم بیشتره. و از اینجاست که حضرت رسول خدا صلی الله علیه وسلم میفرماد که من دجال، یکی از علامت‌های دجال یعنی دروغگو، یعنی یک دروغگوی بزرگ ظهور خواهد کرد. این موضوعشو من میذارم برای بعد. من بیشتر از اون دروغگوی بزرگ، بیشتر از اون دجال، از یا به اندازه همون از مدعیان دینی برای شما میترسم. منافق علیم اللسان، زبان عوام فریبی دارن، تظاهر به دین میکنن، اما چی؟ دروغ میگن، مردم فریبن. و یکی از این مردم فریبی ها موضوع توسله، موضوع وسیله، موضوع شفاعته، که اینها مرتبط میشه به موضوع توحید. و اتفاقا از قرآن هم استناد میکنن. همه فرق باطله، همه فرق ضاله، همه گمراهان دین فروش، همه دکانداران دین، چه مسلمان و غیر مسلمان، چه مؤمن و غیر مؤمن، چه دیندار و غیر دین متدین، یه شبهه هایی از قرآن میارن برای محکم کاری کار خودشون. اینجا قرآن آیش روشن و واضحه. در سوره شریفه مائده که گفتن بعد کسی همین آیه رو بخونه کافیه که بفهمه که قرآن برای ائمه نازل شده. وظیفه ائمه که مردم هدایت کنن. صفاحت عقل رو ببین، گویا که پیامبر کارش ناقصه. این در واقع اون کسی که امامت رو ایجاد کرده و 10 تا 12 پیامبر درست کرده، بعضیاشون میگن 7، بعضیاشون میگن 8، بعضیاشون میگن 12، بعضیاشون میگن 13، در اصول کافی 13. اونهایی که نارا درست کردن هدفشون ریشه کردن دین بوده به نام دین. خب این موضوع رو کسی بخواد بفهمه خیلی مشکل نیست. آقا اگر محمد خاتم النبیینه، چرا 12 تا پیامبر بعد از اون هست ولی اسمشون پیامبر نیست، امامه؟ یعنی چی؟ این شوخی‌ها چیه؟ اسمشون امامه ولی امامت از نبوت بالاتره. اسمشون امامه ولی برشون کتاب نازل میشه. چه مسخره‌ایه؟ معصومه. اسمشون امامه، تا اهل بیت پیامبرن،
اما پیامبر در دعوتش شکست خورد، اما امامی که تو 4 هفته در دعوتش شکست نخورده. چه مسخره، چرا مردم فریبی میکنید؟ مثل بهائی‌ها الان میگه نه خیر آقا دین وقت شما وقتش تمام شده، یه پیامبر دیگه میاد که الان بتونه چطوری برخورد کنه. حداقل بهائی‌ها این صداقت رو دارن که میگن بابا ما دین شما رو منسوخ کردیم تمام شد، ما میدونیم ما چطوری برخورد کنیم، اما شما چی؟ تقیه بازان. خب اما آقای خمینی وقتی میاد ادعا میکنه که محمد در دعوتش پیروز نشد و از طرف جهان اسلام مورد تکفیر واقع شد و به خاطر چند قولش، یک کتابیه، کتاب ها نوشته شده، خمینی به خاطر چند افراط و غلوش مورد محاکمه جهان اسلام قرار گرفت و اتفاقا هم خوب شد. یکی این که میگه که ائمه‌اش از همه رسول و ملائکه بالاترند. خب این انظر قاطبه مسلمین سخن کفره. فرقی که در میان اهل سنت و دیگران هستش این اعتداله که میگن آقا این سخن کفره، به صاحبش کاری نداشته باشین، با چه عقیده بمیره، آیا جاهل یا عالمه، آیا براش اتمام حجت، 100 تا تعویل براش میتراشن تا از کفر خارجش کنن. منهج اسلامی اینه که انسان 100 تا تعویل بتراشه، 100 تا راه بتراشه تا مسلمانی رو از کفر خارج کنه، اما سخنش رو باید در میزان علم گذاشت. اما اهل بدعت 100 تا راه میتراشن تا مردم رو تکفیر کنن. یکی از ادعاهایی که این بود خمینی مورد تکفیر قرار گرفت این بود که تعالیم ائمه از قرآن کامل تره. هر کدوم از این بحث‌ها جلسه مفصلی داره. بنده فقط تیتر خدمتتون عرض میکنم. اینجا شاهد مطلب من اینه که سومین مطلبی که خمینی مورد تکفیر علمای جهان اسلام قرار گرفت این بود که پیامبر اسلام در دعوتش موفق نشد، در ارساء قواعد عدالت موفق نشد و لذا امام زمان میاد. امام زمان تو چاپ رساله‌اش که اگر بیاد اولین نفری که به جنگش باشن خود اینا هستن، بلکه به خاطرش نون میخورن. نه این است نه آن است، حیله نه آن است. دوستان 1000 سال اینا زحمت کشیدن، یه امام زمان تراشیدن برای که نسل و آب و اجداد و نوهاشون سیراب بشن. بعد اگه ظهور کنه گردنش اونجا خواهند زد. و جالب اینه که حدیثی در صحیح مسلم هست وقتی مهدی راستین ظهور کنه 70,000 نفر از ایران به دشمنش به جنگش. الان تو ذهنم نیست که 70,000 نفر یا 7,000 نفر این دوباره مراجعه میکنن. و یعنی چی؟ پیامبر دعوتش موفق نشد، اما امام زمان مجعول شما موفق میشه. ببینید بازی با دین. من این نکته رو میخوام روشن کنم. اگر بعد از 1 سال، نه الان، برای این خرافات ها 500 سال تو ذهن مردم جا گرفته، اگه بنده بتونم بعد از 1 سال با سخن هر روز بتونم این موضوع رو روشن کنم که آقا حقایق دینی رو با دجل‌های دینی که دشمنان دین درست کردن فرق باید قائل شد، اگه موفق بشم توفیق خداست. موضوع چهارمی که خمینی مورد تکفیر جهان اسلام قرار گرفت این بود که میگفت که وحی با وفات محمد صلی الله علیه و سلم به اتمام قطع نشده. ولذا ادعا میکرد که چی دروغ نگاه کنید مردم، تا زمانی که این خرافت ها به نام دین و به نام مذهب
و به نام فکر مذهبی در ذهنتون باشه، مطمئن باشین که اگه ولایت فقیه بره 100 تا ولایت فقیه دیگه میاد. از ماست که بر ماست. علتش اینه. و راه حل اصلاح این خرافات و این افکار ضد باطنی ضد قرآنی، نه کمونیستی بچه کمونیسته، نه دین ستیزی اون آقای صاحب برنامه جاویده، نه فحاشی های فحاشمنده، بلکه صداقت داشتن با ملت، بازگشت به قرآن، بازگشت به فرهنگ جامعه، بازگشت درست به خود دینه. ولذا همشون از مواجهه میترسن. خرافی ها را عرض میکنم. این یک مطلب. ولذا ایشون میگه که وحی قطع نشده. چرا قطع نشده؟ شاید، ببین شاید، همش با اشاره کنایه ها که مردم رو خراب کنه. عذر میخوام، یه مردم مقلدان رو میگن. شاید از اینو خودم شنیدم از سخنان آقای خمینی، شاید از مطالبی که راجع به جبرئیل، به کی؟ جبرئیل و فاطمه نازل شده، 6 ماه ها، نه 1 ماه، نه 2 ماه، 6 ماه به فاطمه، پیش فاطمه علیه السلام می اومده و شاید مطالبی که با او گفته قضایای جمهوری اسلامی بوده. مردم گریه میکنه. توجه فرمایید. دجال رو نگاه کنید، دروغ رو نگاه کنید. دجالی اگه این نیست چیه؟ فریب و نیرنگ اگه این نیست چیه؟ اینجا یه خروار فریب و مکر وجود داره. ولی من یه نقطه رو میخوام بگم. آیا محمد خاتم النبیینه یا نه؟ علنا نمیتونن بگن نه. بعد بیا چکار میکنن؟ از در که بیرونشون میکنن. همین بنی قریظیان از در بیرونشون کردن، اومدن از پنجره وارد شدن. بله به نام خود اهل بیت ولی دین رو باید ویران کرد. خرب بیت کن، خونه خرابا. خب مستقیم با مردم، البته با مردم که شما نمیتونید رو در رو باشین، نمیتونید سرراست باشین. اگه سرراست باشی که شکم از کجا سیر کنی؟ اگه سرراست باشی موطئ از کجا؟ اگه سرراست باشی این همه مقلد از کجا؟ این موضوعات. خب ولی چی؟ اگه محمد علیه السلام خاتم النبیینه، نازل شدن جبرئیل بعد از اون، یعنی چی؟ این مسخره ها یعنی چی؟ پس یکی از علتی که مردم رو میفریبند دنیا دوستیه، به رسیدن به حکومته. و هر موقع به حکومت رسیدن چکار کردن؟ دمار از روزگار مردم در آوردن. وقتی قرآن میفرماد یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله وجاهدوا فی سبیله لعلکم تفلحون، آیه 35 سوره شریفه مائده. ای کسانی که ایمان آورده اید، اتقوا الله، پارسایی پیشه کنید، تقوا پیشه کنید، از خدا بترسید. وابتغوا الیه الوسیله، الیه به سوی او، و به سوی او وسیله ابتغاء کنید، بجویید. و جاهدوا فی سبیله، و در راه او جهاد کنید تا شاید شما رستگار شوید. این یا ایها الذین آمنو خطاب به کیه؟ به مؤمنانه. خطاب به مؤمنانه. چرا؟ برای که مؤمنانند که به این کتاب ایمان آوردن. قرآن خطابی بر همه بشر داره، خطابی به مؤمنان داره. مؤمنان راهنمایی میکنه که چیکار کنی، چیکار نکنی. به همه بشر میگه که نه، شما اول قبل از اینکه مورد تشرف این خطاب قرار بگیرید ایمان بیارید. بعد از اون این شرف صحبت با خدا را پیدا خواهید کرد. ای مؤمنان، پس خطاب به مؤمنانه. رسول خدا اولین مؤمن بود. اول باید نگاه کرد که خود رسول خدا، انا اول المسلمین، برای که گفتم من خودم اولی مسلمانم از این امت. خود رسول خدا صلی الله علیه وسلم چه چیزی رو وسیله قرار میداد؟ وابتغوا الیه الوسیله. وسیله چیه؟ وسیله آقا، وسیله دیگه.
شما وقتی میخوایی راه برید وسیله چیه؟ سوار ماشین میشی، سوار دوچرخه میشی، سوار هواپیما میشی، سوار کشتی میشی تا به مقصد برسید. اینو میگن وسیله. وسیله دو نوع داریم، یکی وسیله دنیویه، این در دنیایی که ما قرار داریم دنیای اسباب مسبباته و چنگ نزدن به وسایل مادی اهانت به شرع اسلامی. توسل اخروی داریم در معنویات، در اخلاقیات، که در واقع این خودش دو قسمته، یکی شرعی یکی بدعیه. شرعیشو که شریعت مشخص کرده، دین مشخصش کرده، قرآن مشخصش کرده. بدعیشو اهل بدعت گذاشتن که غالبا شرکیه. خب و پس خطاب این آیه راجب مؤمنانه. خود پیامبر اسلام اولین مؤمنه و ببینیم خودش چیکار کرده، وسیله خودش چی بوده. پیامبر اسلام میفرماد که الهی وسیلتی الیک ایمانی بک، ای خدایا وسیله من به تو، به سوی تو ایمان من به تو است. از این واضح تر از امیر المؤمنین ابوبکر، امیر المؤمنین عمر، از امیر المؤمنین عثمان براتون چیزی نقل نمی کنم. این کلمه امیر المؤمنین یعنی امیر مؤمنان. آقا امیر مؤمنان اولین کلمه که اطلاق شد بعد از وفات رسول خدا صلی الله علیه و سلم، که امیدوارم اون دوست محترم که دیروز زنگ زد و فرمود که فتنه بعد از او شروع شد امروز بیاد این موضوع رو روشن‌تر کنه تا من توضیحش بدم. دیروز اشاره کردم بهش و تا ببینم دلیل چیه که اونو من بحث کنم باش. و اسم جانشین پیامبر گذاشتن خلیفه جانشین. خب بعد از اون عمر رضی الله تعالی عنه میخواست خلیفه نمیشه، خلیفه یک از عراق من مؤمنان دیدن این کلمه خوبیه، این حکمت گم شده مؤمنه، حکمت گم شده مؤمنه. انا وجدها فهو عقبها، حرف حق، حرف درست هر جا رسید انسان ذهنش باز باشه، مقلد این و اون نباشه. پس این کلمه خوبه، این کلمه رو انتخاب کردن. بعد از اون بر عثمان هم گفته میشد، خلفا بهشون گفته میشد و امرای مؤمنین بهشون گفته میشد. بعد از اون حضرت علی علیه السلام آمد، دوباره همین، هم خلیفه چهارم. بهشون گفته میشد و امرای مؤمنین بهشون گفته میشد. بعد از اون حضرت علی علیه السلام آمد، دوباره همین، هم خلیفه چهارم و هم امیرالمؤمنین. این اصطلاحاتی که مردم میذارن، از طرف خدا نیست، رسول خدا نیست که از طرف رسول خدا گفته بشه. خب اگر رسول خدا صلی الله علیه و آله فرموده که بعد از من خلافت 30 سال خواهد بود و بعد از اون پادشاهی خواهد بود و بعد از اون دوباره دیکتاتوری نه ببخشید، بعد از خلافت 30 سال خواهد بود، خلافت بر منهج نبوت. بعد از اون خلافت
پادشاهی مستبد خواهد بود، دوران خلفای اموی، عباسی تا آخرش. بعد از اون دوران دیکتاتوری سیاه که الان ما هستیم، نه خلافت شورایی و نبویه، نه نبوته، نه خلافت شورایی نبویه، نه پادشاهی مستبد. پادشاهی مستبد نسبت به اسلام ها، نه نسبت به دیگران. بعد از اون دیکتاتوری سیاه خواهد بود، دورانی که الان ما هستیم که سیاه ترین دوران تاریخ برای جهان اسلام. بعد از اون دوباره خلافت بر منهج نبوت خواهد بود. اسم مهم نیست، مهم شوراه. این مهمه. میرفت سر قبر مادرش، سر قبر پدرش، سر قبر بقیه صالحان، سر قبر انبیا، یا که ما رو شفا بده. این چه مسخره ایه؟ کل پوکا، دین رو ویران کردید، دین خدا رو خراب کردید. این دین به این روشنی رو به خاطر دنیایتون. امیر المؤمنین علی رضی الله تعالی عنه در خطبه 109 نهج البلاغه میفرماد که اگرچه نهج البلاغه 4 قرن بعد از علی نوشته شده، بعضی از سخنانش مال اونه، ادبا زبان شناسان خیلی راحت میدونن تشخیص بدن اینو که بعضی از سخنان مال اون نیست، مال دوران عباسیه، بعضی از سخنان دوران امویه، اما در مجموع سخنانی بسیار زیباست. در مجموع میشه گفت این کتاب مال اونه، اگرچه سند نداره. ولذا آقایون بهش فتوا نمیدن. امام علی میگه 5 وقت نماز بخونید، اینا 3 وقت نماز میکنن. چرا؟ اگه شما علی رو دوست داری به کتابش عمل کنید. ایشون در این خطبه میفرماد که ان افضل ما يتوسل به المتوسلون الایمان بالله و برسوله والجهاد فی سبیل الله. بهترین چیزی که وسیله جویان متوسلان به سوی خدا بهش چنگ میزنن چیه؟ ایمان به خدا، ایمان به رسول و جهاد در راه خدا تا آخرش. و حضرت امام زین العابدین روز پنجشنبه به خدا عرض میکنه که الهی رحمت الاسلام توسل الیک، ای خدایا من وسیلم عهد اسلام چی؟ یعنی همه احکام اسلام قبول دارم، نه که خودم وسیله میتراشم، قبر میتراشم، بارگاه میتراشم تا دکون باز کنم. هیچ کدوم از ائمه بزرگ اسلام قبر نداشتن، بارگاه نداشتن. وقتی قبر نه، بارگاهشون تجارت نبوده. حتی پیامبر اسلام دعا کرد که ای خدایا قبر من وسن قرار نده، بت قرارش نده. خرافیان و شرک پیشگان جمهوری شیطانی ایران، مدعیان دین در لبنان و در عراق بلازده، شما به اسم اینها در این نون میخورید، چرا با گفته هاشون عمل نمی کنید اگر راست میگید؟ حضرت امیر در مناجات دیگه میفرماد که یا در دعا کمه کردم در یه مناجات دیگه فجعلت الاعتراف بالذنب الیک وسائل لی، ای بار خدایا من اعتراف به گناهان خدا وسیله علتها و کوتاهی‌های خود قرار دادم. یعنی اعتراف به تقصیر میکنه، اعتراف میکنه که بشره، اعتراف میکنه که معصوم نیست، اعتراف میکنه که ما کان و مایکنو رو نمیدونه، درست مثل پیامبر که اعتراف میکرد که من بشر هستم. اگرچه چه نسبت خاک را با عالم پاک، علی و عمر و ابوبکر با پیامبر قابل مقایسه نیستن. اون افضل البشره، خداوند اختیارش کرده بر نبوت، هیچ کدومشون انگشت پیامبر نمیشن انظر مقامات معنوی. همه اینها ستارهایی هستند در منظومه
محمد صلی الله علیه وسلم، در خورشید محمد صلی الله علیه وسلم. لیکن مسلم از سر نبی بیگانه شد، باز این بیت الحرم بتخانه شد. از منات و لات و عزا و هبل، هر یکی دارد بتی اندر بغل. شیخ ما، آخوند ما از برهمن کافرتر است، زان که او را سومنات اندر سر است. مشکل اینجاه. و از کلمات رسول خدا صلی الله علیه وسلم، از بزرگان اسلام، از بزرگان اسلام من کسانی را آوردم که از ائمه اهل بیت باشند، نه از باقی بزرگان اسلام، تا آقایون فرار نکنند. خیلی واضح معلوم میشه که وسیله اونها، وسیله خود اونها ایمان بوده، اسلام بوده، تقوا بوده، شرع خدا بوده. نه اینکه اشخاصی بیان واسطه بازی کنن، مثل سلاطین جهان که از مردم خبر ندارن واسطه رو تراشن که بگن این خبر ما رو به او برسون، گویا که خداوند خبر نداره. دوستان محترم، خداوند نفرموده که وسیله رو بخوانید. گفته ابتغوا الیه الوسیله، نگفته که وسیله رو بخوانید. خب ابتغوا یعنی چی؟ یعنی بجوی. پس وسیله چیه؟ جستنی، خوندنی نیست. جستنیه، ایمان جستنیه، عمل صالح جستنیه، عمل کردنیه. دقت میکنی؟ نگفته، نفرموده که ادعوا الوسیله. فرق بین ادعوا الوسیله و بین ابتغوا الوسیله. حتی در کلمات قرآنی اگه دقت کنید رد بر خرافیانه. و مردم نمیتونن از بندگان صالح که از دنیا رفتن اونها رو بجوین. چطوری بجوین؟ الان پیامبر رو پیدا کنن، علی رو پیدا کنن، صالحان رو پیدا کنن. چطوری؟ اونها از دنیا رفتن. فلان شخص که 1000 سال از دنیا رفته، چطوری بجویندش؟ اونها در این عالم نیستن، خاندانشون شرکه. البته اینا راهشو تراشیدن و از راه دیگه وارد شدن. نه، زنده زنده است، ولی ما نمیبینیم. شما بعضی از خرافیان مدعی تسنن من در سوریه میدیدم، از این خرافیای دو شاخه که مدعی تصوف میکنن، تو ماشین مینشست بغلش خالی میذاشت. چرا؟ که جای حضرت رسول. خب مرد که بخش این کلمه رو بکن. خب این چی تا پیامبر نزدیک تو میشینه؟ مگه خدایی که همه جا باشه؟ پیامبر فوت کرده، میتون و انهم میتون. اما عقل که خراب باشه که تعقل کجا میاد؟ و رسول خدا صلی الله علیه و آله خداوند در آیه خوندن غیر خدا شرک بودنه. و وسیله مقربان الهی، مقربان خدا، فضائل نفسانیه، اعمال صالحه. و این کاری که اینها انجام میدن نه که دین نیست، بلکه بزرگترین ضربه رو به دین میزنه. و همین موضوع رو آقای مطهری در کتابش آورده. متاسفانه حق موضوع رو ادا نکرده، اشتباه هم کرده در کتاب عدل الهیش. وسیله خود پیامبر به سوی خداوند متعال جز ایمان، جز تقوا، جز عمل صالح چیز دیگه نبوده. و دیدیم که خود پیامبر هر کاری رو که میکرده اولا خودش انجام میداده. مثل آخونده تو خونه نمیشه خمس بگیره،
مثل آخونده مرجع تقلید نبوده. اولین هر کاری که میکرده بنای مسجد خودش شریک بوده، در جهاد خودش شریک بوده، در کندن دیوار خندق خودش شریک بوده. هیچ کاری نیست که پیامبر اسلام به دیگران دستور داده باشه و خودش انجام نداده باشه. اما آقایان خودشون کذابان و دجالان خودشون نماز جمعه نمیان، سیستانی نماز جمعه نمیخونه، خمینی نماز جمعه نمیخونه. امثال هم چرا؟ برای که واجب نمیدونن. چرا واجب نمیدونن؟ برای که آقاشون رفته تو چاه. نه شیطان رو ببین چطوری انسان ها فریب میده. آقا بیرون نیومد. خب او آقا بیرون یعنی چی؟ این معنیش این نیست که همشون میدونن. قربانی این انجام نسل ها میگذاره مقلد میشن، مقلد کشن. شما آخونده رو نگاه کن، هر کدومش مقلد دیگه میگن ما با شهیم دروغ. یه اشتهاد چون در راه درست من نشون بدی دروغ میگن. آقا چه اشتهادی؟ کجاشون مقلد هم دیگه هم؟ کجاشون اشتهاد کردن؟ اجتهاده. این اجتهاده. هر کی توجیه المثال بنویسه شد مجتهد. این بازی عوام فریبیه. کتاب مکاسب خوندی شدی مجتهد. اجتهاد اینه. این مسخره اجتهاده. مسخره کردن به اجتهاده. خمینی شد مجتهد، شریعت مداری شد مجتهد، 2 کلمه عربی بلد نیست بخونه. آقا همه مجتهدانو از سیستانی، از منتظری، از ببخشید از خمینی، همه مدعیان مرجعیت رو میگم بالاتر از اجتهاد. شما بگین یک صفحه قرآن درست بخونن، فقط درست بخونن، خوندن و روخونی. اینه که یه بچه مسلمان عادی میتونه بکنه که. چرا؟ آقا ادعا میکنه آقا ما اصلا قرآن نخونی میتونه مجتهد بشیم. خیلی جالبه نه؟ قرآن اصلا نخونی مجتهد میشیم. تخلف فکری رو نگاه کن، سقوط اندیشه مذهبی رو نگاه کن. آقا قرآن نخونه میگش نیازی به اجتهاد باش نداره. حضرت امیر در دعای کمیل میفرماد که به خدا عرض میکنه که و یتوسل الیک بربوبیتک، به ربوبیتش توسل میجویند. در دعای میفرماد که فانی اتوسل الیک بتوحیدک و تهلیلک و تمجیدک و تکبیرک و تعظیمک. همانا من توسل میجویم ای خدایا با توحیدت، یعنی من موحدم، و تهلیل خودت، و تو رو تمجید میکنم، تو رو تکبیر میگم، تو رو تعظیم میگم. نمیگه به خودم، من به خودم توسل میجویم که چه مسخره ایه. بلند میشد نمیگفت یا علی یا خودم، میگفت یا الله. کسی میگفت یا علی تعذیبش میکرد، تعظیمش میداد. اگه اصرار میکرد گردنشو میزد، بلکه اون میدونست این سخن چقدر کفره. علی یک موحد راستین بود. به خاطر اینکه وقتی اون آمدن کمتر از اینو بهش گفتن تا هو غالیان سبعیه در قالب دوستی اهل بیت. گفت تو همونی. من همونم. انت هو من همونم. بیایید. کی گفت این حرفو؟ خب ابن سبا که تظاهر به اسلام میکرد خیلی زرنگ بود، مکار بود، نه مثل خمینی شیاد بود. دوستان من میگم شیاد بود معنیش رو میدونم چی میگم. فکر نکنید میخوام اهانت بکنم، فکر نکنید میخوام به عموم شیعیان اهانت بکنم. نه خیر آقا، برای من این کلمه معنی داره. برای مهم این است که شیعه و سنی باشه. هر کسی چون این صفتی داشته باشه همین صفت رو براش کار میبرم. دقت میکنید؟ بعد وقتی که بین دیگران منتشر کرد، عوام بعضی مخر کرده بود، اینجوری ساده بگم، محاکمه‌شون کرد. هر اونایی که ثابت شد و راست نگشتن گردنشون زد. و این بین صحابه متفق بود. فقط حضرت ابن عباس اینو برش انکار که نسوزانشون. بابا ادعای خدایی من زنده‌ام، من خدا بنامد. خب و طوفان سبعیه بعدها غلبه کردند
و در قالب او یک فرقه در اسلام ایجاد کردن که بدترین ضربه رو به اسلام زده، ستون پنجم دشمن بوده، اونم به نام خودش. و تشیع اصلی رو منحرف کردن. تشیع اصلی دوستی آل بیت بود، اصلا مذهبی وجود نداشت. آقا بین علی و معاویه اصلا مذهب وجود نداشت. بارها بنده اینو گفتم، بین شیعیان معاویه و شیعیان علی هیچ اختلاف مذهبی که امروزه در میان شیعیان و بقیه فرق اسلامی وجود داره وجود نداشته، هیچ کدومش، حتی در یک مسئله. فقط اختلافشون بر سر حکومت بود، فقط و فقط که حکومت رو اجرا بکنه. خود شما از سخنانتون معلوم میشه که از روشندلان هستید، از موحد شدگان هستید. تا حدودی بله، صحبت‌های شما رو گوش میدم. من یه جمله دیشب بود یا پریشب بود شما گفتین خیلی منو تکون داد. شما گفتین که خدا مالک یوم الدینه و این توی سوره حمده. آیا خدایی که مالک روز جزاست مالک دنیا نیست؟ این جمله خیلی منو تکون داد. دارم فکر میکنم، بررسی میکنم، خدا توفیق شما رو گوش میدم. خدا توفیق. خدا کمکم کنه. شما هم برای من دعا کنین، دعای ویژه بکنین. علتی که این همه پیامبر اسلام، مؤمنان راستین از توسل‌های شرکی مردم برحذر می داشتن چی بود؟ این موضوع رو قبلا هم خدمتون عرض کردم. علتش این بود که اولین کفر بنی آدم در تاریخ ادیان، در تاریخ جهان، از غلو و افراط در صالحان شروع شد. ولذا قرآن کریم اعراب که بودن، عرض میکنم بذار قوم خودم مثال بزنم. بروش وقتی که این کتاب اومد براشون، این فات ببرکت این لا تغلو فی دینکم انتون قلو خداه تقولوا من جز حقیقی مدعیان اهل غمو انما رسول الله و کلمه الى همانا عیسی بن مریم رسول خداست. اون بر کرد لا افراط نکنید، بلکه انسانی این فطرت معتدله. اینو به چپ راست چرا شراب نخورید؟ این فطرت رو معتدل از اعتدال بکنید. چرا دروغ نگویید؟ برای که انسان از اعتدال خارج کنه، از راستگویی میکنه. چرا این معنویش انسان از حالت طبیعی میکنه. اسلام حالت طبیعی که ارزش باشه، این ارزش اعمار این کونو داشته.
مگه قرآن نمیفرماید ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي احسن؟ با اهل کتاب جز با نیکوترین روش بحث نکنید، جدال نکنید. من میدونم البته به شما چه عرض کنم، همه مدعیان تشیع، هم آخونده را عرض میکنم، همه دین فروشان، همه خمس بگیران، همه مقلد تراشان، همه امام تراشان، همه قبر پرستان بار اینو امتحان کردن در بسیار عربی. بنده مسکین 20 جلسه مناظره دارن، روح از علمای بزرگ اسلام گفتن در تاریخ اسلام چنین مناظره پیش نیامده بعد از شیخ الاسلام ابن تیمیه. البته که نسبت خواهد را با عالم پاک، که نسبت بنده مسکین رو با شیخ الاسلام ابن تیمیه، اما این چنین مناظره که داخل خونه های مردم بشه و حقیقت اینها را کشف بکنه در تلویزیون ها، که اینها دروغ میگن، شیعه نیستن، اینها دروغ میگن، به اهل بیت ربطی ندارن، احزاب سیاسی هستن که تشیع رو منحرف کردن. در تاریخ چنین چیزی رخ نداده و لذا هزاران نفر از پیروان اینها الحمدلله نه که هدایت شد، علنا می آمدن گفتن در تلویزیون، گفتن ما نمیدونستیم اینطوریه، ما ترک کردیم اینها رو. ولی شخصی که پرچم ایران رو این گذاشته، این چیه؟ این آیه داور قبلا خیلی خوب نشون داده. این معابد شعار سیک های، شعار معابد سیک ها، این آقا این شعار آمده بعد پرچم ایران گذاشته. اینها جرأت رو در رویی دارن، جرأت، اینا مثل شبپره میمونن، مثل خفاش میمونن، در تاریکی میتونن کار بکنن، در روشنایی نمیتونن کار بکنن. وحشت. ولی اصل امامت در قرآن نیست. یا فرض کنید خمس مکاسب قطعا در قرآن نیست و اون چیزی که آقایون دارن ازش تعبیر میکنن به خمس هیچ ربطی به این خمس مکاسب نداره. و اتفاقا من بهشون گفتم که ببینید احکام اسلام هیچ کدوم باعث تعطیلی حکم دیگه نمیشه، یعنی هر کدوم در جایگاه خودشه. ولی اگه شما خمس این مالتون رو بدید هیچ وقت زکات شامل حالتون، یعنی این خمسی که در تشیع هست باعث میشه که در واقع شیعیان از زکات به نوعی معاف بشن و عملا دیگه مالشون از اون حد نصابی که به هر حال بهش زکات تعلق بگیره خارج میشه و بنابراین شیعیان فقط خمس میدن، اصلا زکات نمیدن، چون هیچ وقت نوبت به زکات نمیرسه. وقتی 20% مالشون رو به عنوان خمس میدن دیگه در واقع دلیلی برای پرداخت زکات نمیبینن و این زکات نمیدن و زکات که نمیدن مالشون حرام میمونه. با خمس مالشون حلال نمیمونه، بلکه خمس حکم غیر شرعیه و وقتی که زکات نمیدن مالشون کلا حرام میشه، حلال نمیشه. مشکل اینجاست، با وجود که زکات کمتره و خمس بیشتره. منم بهشون همین بود که این میگه که در واقع اجراش که در واقع این بحث خمس مکاسب باشه باعث تعطیلی زکات میشه، در حالی که هیچ کدوم از احکام اسلام باعث تعطیلی اون حکم دیگه نمیشه، با هم در تناقض و تضاد نیستن، در حالی که خمس کاملا با زکات در واقع در تناقض هست و زکات در بین شیعیان یه چیز کاملا غریب و ناآشنایی هست که در واقع وقتی که میرن خمسشون رو پرداخت میکنن دیگه دلیلی به پرداخت زکات نمیبینن، چون مالشون از اون حد نصاب زکات خارج شده. البته اونها فکر میکنن که به وظیفهشون عمل کردن و همونجوری که شما فرمودید در واقع به چیزی عمل کردن که در قرآن نیست و اون خمس مکاسب هست و اون چیزی که در قرآن هست که بحث زکات هست و هیچ وقت متاسفانه بهش عمل نمی‌کنه. زکات مال فقراست، خمس مال آخوندا. اصلا کل حکم عوض شد، یا حکم دیگه جاش گرفته. متاسفانه. خیلی متشکرم از شما جناب. ممنونم استاد. سلام خیلی خوشحال شدم. خدا حافظ شما.
آیا وسیله‌ای که پیامبر یا امام و مأمومین اونو میجویند باید غیر از وسیله‌ای باشه که خود امام جسته، خود پیامبر جسته؟ این سوال بزرگیه. آیا اونا قبر توسل میجستن؟ آیا اونها پیش این اونو میرفتن؟ سوال بزرگتر از این، آیا اصول و فروع دین مأموم با امام باید فرق کنه؟ مشکل اینجاه. مگه خود امام مکلف نیست؟ مگه خود پیامبر مکلف نیست؟ مگه مأموم اصول و فروع دینش با امامش باید فرق کنه؟ این چه مسخره‌ایه؟ چرا عقلاتونو دادیم دستی آخونده دجال؟ خب در حقیقت آیه کریمه بعد از اینکه دستور میده که وسیله بجویید، تو دیروز هم عرض کردم یه نمونهش رو ذکر میکنه. چیه اون نمونه؟ و جاهدوا فی سبیله. هیچ آیه ای از قرآن کریم نیست، همونطور که بارها عرض کردم، که بازیگران دنیوی، شیاطین شبه ساز دین ستیز و شیاطین مدعی دین فروش باش بازی میکنن، مگر اینکه در خود همون آیه رد بر اون هستش و این یکی از اعجاز سخن الهی است. این موضوع یکی از کنه دیگه نمیتونم احکام اسلام در کافی بید مختصر. پس بلا فاصله منظور از ابتغاء داده. تمام مجاهدین افغان نوکران بیگانه بودند و اکنون طالب نیز نوکر پاکستان. اصلا این حرف درست نیست. این حرف احمقانه ترین حرفه. این اهانت پاکستان براده. اگر پاکستان به مجاهدین کمک میکرد، پاکستان یک کشور مسلمانه، واجبش بود شهادت رو قبول کنه، بنده شهید راه جهاد افغان. این عیبه که برادر یک کشور مسلمان با مسلمان کمک بکنه، بلکه واجب همه که مجاهد کمک کنند، برادران مسلمانشون رو کمک کنند. اینا مزدوری اینه که انسان برای مسلمان، اون مزدوریه، اونی که قرآن دربارش میفرماید تولهم منکم فهو منکم، کسی از اونها را با حکمش حکم کافرانه. لیکن شما که نمیدونید، خدا بیدارت کنه. اما به عقیده من امین مذاهب بود که مسلمان ها متفرق. آقا امین رو اولا همین می نویسند، امین نمی نویسند. خب شما برای که سواد دینی ندارید. اگه سواد دینی می داشتید اینطوری فکر نمی کردید. مذاهب مسلمانان رو متفرق نکرده. مذاهب غنا و ثروت فقه اسلامی رو می رسونه. به جای 4 مذهب 40 تا مذهب می بود بهتر، 400 تا می بود بهتر. لیکن بدفهمی از مذاهب که تفرقه میاره. ولذا بنده اولین کسی هم که بعد از اومدن برادران طالب اولین انتقادم این بوده که آقا یک مذهب رسمی نکنید، کتاب رسمی بکنید، اسلام رسمی بکنید، تمام شد و رفت. لیکن شما چون سوادت من نمیدونم در چه حده، طوری که از وقتی همین و امین بنویسید دیگه خدا داند من چند کلاس سواد دارید که اینطوری فکر میکنید. به هر حال امثال شماها حداقل عینک تعصب بذار دور، 2-3 جلسه بشین، 4-5 جلسه بشین، حرفا رو بشنو، بعد ببین که چه خبره. خب ما از برادران شیعه میگیم که آقا شما حداقل چند جلسه بشینید، برادران سنی من با اولا فهمیدن حقایق
یه مقدار علم میخواد، یه مقدار دانش، انصاف میخواد. از همون روز لحظه اول که یک کلمه در مزاق بود، مزاق سیاسی، طالبان نوکر مجاهدان نوکر پاکستان بودن، مزدور بودن، اینا جنایت، بلکه جبه بر در مسلمانشو کمک کن. ضیاء الحق چرا کشتن؟ به خاطری که راضی نشد. امریکا ضیاء الحق رو کشت، بلکه راضی به حل سیاسی نشد. میخواست افغانستان پیروز بشه. مثل امروز در پاکستان افغانها مثل پاکستانی هستند تا الان با این همه مصیبتی که سرشون اومده بعد از ضیاء الحق، خدا رحمتش کنه، شهید راه جهاد افغانستان. اما ایران ببین با افغان ها چطوری برخورد میکنه، در فرهنگ ایران، در سیاست ایران، در روزنامه های ایران. برادران افغان چنان تحقیرشون میکنن که ما شرمنده ایم، اگرچه خود ما رو تحقیر میکنن. هرچی سنی تحقیرش میکنن، هرچی غیر فارس تحقیرش میکنن. پیامبر فرمود براتون نامه‌ای بنویسم که بعد از اون گمراه نشید. بعضی ها گفتن، بعضی ها، روایت صحیح اینه. بعد سربازجوی زندان امین روباه زنجانی از این بعضی ها بیاد توطئه بی‌تراشه، دیگه اینا کوردیله خودشه، یک حقیقت رو میگیره 1000 تا دروغ باش قاطی میکنه که اجدادش این کارو کردن، اسلافش هم این کارو کردن از روز ابن سبا تا الان. بعضی ها گفتن درد بر پیامبر غلبه کرده است، حال که قرآن پیش ماست، کتاب خدا ما را بس است. اهل خانه اختلاف و مخاصمه کردند. در این میان بعضی گفتند نزدیک شوید تا نامه‌ای را براتون بنویسه که با آن دیگر گمراه نخواهی شد. و بعضی ها چیز دیگری گفتند. اینو من ترجمهش میکنم، ترجمهش از کتابی که خودم ترجمهش کردم. هنگامی که این اختلاف نظر را بالا گرفت، پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمود بلند شوید و جبه روید. عبیدالله میگوید، فرزند ابن عباس گفته است که مصیبت بزرگ این است که به خاطر اختلاف و سرصدای آنها میان پیامبر صلی الله علیه و سلم آن نامه مانع ایجاد شد. اینو هم بخاری نقل میکنه در بازی. با این قسمت اخیر بطور که عرض کردم رأی ابن عباسه. روایت دیگری که ابن عباس نقل میکنه، شگفت تا که پنجشنبه ای بود درد رسول الله صلی الله علیه و شدت گرفت و گفت بیایید تا براتون نامه‌ای بنویسم، نوشته‌ای بنویسم که بعد از من هرگز گمراه نشوید. اما صحابه اختلاف کردند و شایسته نبود که در پیش پیامبر اختلاف مطرح شود. باز هم این رأی خود حضرت ابن عباسه. مجتهدند، هر کدوم میتونه رأیشو بگه. گفتند پیامبر در چه حال است؟ گفتند بعضی های آیا هزیان میگوید؟ ببینید چی میخواد بگوید، یعنی چرا نمی‌نویسی؟ صحابه نیز رفتند و از حضرت سوال کردند. حضرت گفت مرا ترک نمایید، آنچه من در آن هستم بهتر است از آنچه که مرا فرا میخواهید. آنگاه صحابه را وصیت نمود، دوباره وصیت نمود که مشرکان را از جزیره العرب اخراج کنند. اینا رو کی اخراج کردن؟ این مشرکان رو که بیرون کرد؟ همون ترسو اونها بیرون نکرد اینا رو، و لشکرها را به همان جانب که میخواستن بفرستید. اینا رو کی فرستاد؟ لشکر اسامه رو کی فرستاد؟ اما حضرت هنگام گفتن برسیمی که ساکت ما. خب این هم صحیح بخاری هم مسلم نقل. در این حدیث صحیح و روایت درست دیگر، روایتی که سند داره، هیچ نوع سرزنشی متوجه اصحاب پیامبر نیست. در این دو روایت سرزنش هایی که پیروان سبعیه و ولایت تراشان کاسه داخل از آش شدند و
برای افساد و تحریف موضوع که چرا آقا اطاعت نکردن، گویا که محمد علیه السلام شاگردانش را مثل خمینی و لنین بار آورده که حق نفس کشیدن هم نداشته باشند. و لذا اونها را سرزنش میکنند و ما بگیم این سرزنش ها باطله، این انتقادها باطله، این تحریف هایی که در تاریخ صورت دادن به قصد دیگری است. اختلاف نظر اونها ثابته، اما علت این اختلاف نظر در جلسه پیامبر علیه السلام اختلاف برداشت و فهم هر کدومشون از سخن پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم و مرادشه، نه مخالفت با خود او. ولذا کاسه داغدار از آش نشوید. شما که اومدید قبر ابولولو مجوسی رو بارگاه میکنید و عمری را که شما رو مسلمان کرده و از آتش پرستی بیرون آورده فحش بهش میدید، انتقام آبا اجدادی میگیرید. چرا دروغ میگویید؟ پس مقصود صحابه اختلاف نظرشون، این اختلاف نظر ثابته، بعضی چنین گفتن بعضی چنان گفتن، این که فهم هر کدوم از مراد پیامبر چیه، هیچ کدوم قصد مخالفت با پیامبر رو نداره. این توطئه ها رو ایجاد کردن دلیل بر کوردلی است. امام قرطبی مالکی درباره اختلافشون این چنین میگه سبب آن اختلاف نظر اجتهاد و نیت پاک و خیرخواهانه بود. هر کدوم از هر مجتهدی که اجتهاد بکنه یا معجوره، چه با حق چه با غیر حق. خود پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده و در این اصول هم واضحه: اذا اجتهد الحاکم و المجتهد فاذا اصاب فله اجران. چطور به خمینی حق اجتهاد میدن؟ به خمینی هندی زاده که نوع یک فراماسور هندی است، از طرف هند شرقی اومده به ایران، به این حق اجتهاد میدن که ولایت یتیم و چیز کنه به ولایت فقیه، تعمیم بده به ولایت فقیه. هیچ عاقلی نمیتونه چون اجتهادی رو بپذیره. لیکن به یاران پیغمبر که اونها رو در ظرف 23 سال پرورانده حق اجتهاد ندن، حق نظر ندن، این چیه؟ توفیق خداوند بعضی از حرفایی را که شما در جلسات خصوصی میزنید از دهان تیجانی و غیر تیجانی در بیارید. دنیای عرب نسبتا بسیاری از اونها بیدار شد. و وقتی که خود پیامبر صلی الله علیه وسلم با آن نظر موافقت کنه، نامه رو ننویسه، آیا این قول عمر رو تقویت نمیکنه؟ برای که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم اگه قطعا میخواست اونو بنویسه، هیچ کسی قدرت اونو نداشت که اون رو از اون کار منع کنه. اهل سنت و اهل بدعت اتفاق دارن که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم بعد از اون چند روز زنده بود، در قید حیات بود، اما چیزی ننوشت. میترسید؟ نذاشتنش پیامبر رو ترسو معرفی میکنه. این پیامبر است که شما به تحویل بشریت دادی، پیامبر رو ترسو نشون دادی، اهل بیت شو ترسو نشون دادی، آخرش ترسوتر از همه رو چپوندید. این امامتی که درست کردید آغاز ترس ظهور نمیکنه. برای فریب دادن مقلدان بی سواد خودتون میه سهل تراشی میکنید که آقا اجازه نداره. اما ادعای امام تراشان کذاب و ولایت تراشان و ویرانگر که میگن میخواست خلافت علی رو در اون بنویسه، خود علی هرگز چون ادعایی نکرد. آقا صاحب قضیه هم که ادعایی نکرده و خود این موضوع هم یه دروغ روشنه، برخلاف باور مشهور خودشونه. برای که امام تراشان رافضی
صراحتا میگن که بابا پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم صراحتا بر خلافت علی تأکید کرده، اون رو بعد از خودش وصی قرار داده، بعد از خودش خلیفه قرار داده و این ماجرا قبل از نوشتن این نامه بوده، بلکه چنان علم شنگی راه انداختن که گفتن پیامبر خدا علیه السلام و آله و صحبه الکرام 120 بار رفته به آسمان، 120 بار عروج کرده به آسمان. این دروغ بیش نیست و در هر بار خداوند او رو به وصیت علی سفارش داده، همچنان که در کتاب اسرار درجات صفار آمده که هر چی دلش رو خواسته به امام صادق نسبت داد. میگه که امام صادق میفرماید پیامبر 120 بار به آسمان عروج کرد و هر بار خداوند او را بیشتر از فرائض و واجبات به ولایت علی و ائمه بعد از توصیه میکرد. یعنی چی؟ اینو اسرار درجات مال صفار صفحه 99. این یعنی چی؟ یعنی پیامبر اومده برای علی، همچون که این بچه چیز میگه مهدی دانشمند ولذا شیخ الاسلام ابن تیمیه این شیر خدا در قلب خودش که رافضیان قدرت شنیدن اسمش را هم ندارند، که از قلمش و از بیانش و از بنانش قول مولانا عبدالعزیز توحید میبارید، قول اخوی منده میگه هر کس بپنداره که این نوشته درباره خلافت علی بوده به اجماع اهل سنت و شیعه ضال و گمراهه. اهل سنت بر افضل بودن ابوبکر رو تقدیم و اتفاق دارند و شیعیانی که میگویند علی سزاوارترین امت بوده میگن که قبل از آن واقعه پیامبر صراحتا بر امامت علی تأکید نموده، پس دیگر نیازی به نوشتن نداشت. و سخن چیزو مفید از اول مقالات نقل کردم صفحه 44. به هر حال اینجا خیلی تفاوت نمیکنه که بعضی از رافضیان این گفته را قبول داشته باشند یا اینکه نداشته باشند. این ادعا که میخواست وصیت علی را بنویسه صحت نداره و هیچ دلیلی هم براش وجود نداره و تنها مبناش ظن و گمان و دروغ‌های بی‌پایه و اساسی است که نه مستند به دلیل عقلی و نه مستند به دلیل شرعی، مگر با همین بازی‌هایی که سربازجوی زندان امین در تلویزیون اطلاعاتی اهل بیت میکنه و مثل همه اوهام‌ها و پندارهای رافضیان ادله نقلی و عقلی بسیاری بر علیش وجود داره. بر فرض محال اگر این ادعا درست باشه، باز هم درش حجتی بر رافضیان و امام تراشان نیست، بلکه حجتی است بر علیه خودشون. زیرا اگه پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم در واپسین لحظات عمر شریفش خواسته باشه علی رو جانشین خودش کنه، دلیل بر اینه که قبل از اون چنین کاری نکرده و چنین بیان ابلاغی آن هم با این شرایطی گذشت بی‌معنا میشه. وقتی پیامبر برای که پیامبر به اتفاق امت فوت کرد و چیزی ننوشت، پس اساس ادعای رافضیان باطل میشه. استناد میکنه که قصد پیامبر کیفیت اداره مملکت و اخراج مشرکان از جزیره العرب و فرستادن لشکر اسامه به همان جانبی که پیامبر میخواسته بفرسته
اکثر علما و محققان بر اینند که پیامبر خدا صلی الله علیه و آله میخواست خلافت ابوبکر رو تثبیت کنه، سپس به خاطر اعتماد به تقدیر الهی ازش منصرف شد و این نظر رو سفیان بن عیینه از علمای قبل از خودش نقل کرده و امام قرطبی و شیخ الاسلام ابن تیمیه و سویدی هم بر این رفتن. سویدی از علمای متأخر عراقی که در جلسه نادرشاه در یک مناظره علنی که شیعیان معمولا از مناظره علنی فرار میکنند مگر در زیر سایه خودشون و قدرت خودشون باشه، با این حال با حاضرین بازم فرار میکنن، پول میخوان، آقا پول بده بیا مناظره کن. خیلی جالبه. سویدی اونها رو شکست سختی داد ولذا بعد از اونم طولی نکشید که نادرشاه کشته شد. و کسانی که بر رأی جمهور رفتن استنادشون به روایتی است در صحیحین از عایشه که رسول خدا صلی الله علیه و آله فرمود ابوبکر و برادرت را صدا کن تا نوشته بنویسم. این قبلا گفته بود چون بیم دارم که کسی آرزو کند و دیگری بگوید من سزاوارترم، اما خداوند و مؤمنان جز ابوبکر را نمیپذیرند. الان در بجای این سخنه که علیمی بود چی؟ این روایت درسته ها. هنوز رافضیان یک کتاب درست ندارن، بعد از 1400 سال همش بازی میکنن و نمیخوان داشته باشن تا اینکه این بازی ها ادامه داشته باشه، بلکه یک مذهب سری است، باطنی است. اگه ظاهر بشه رسوا میشه. ظهور درست این مذهب برابر با رسواییشه. کدوم در مذهبی که خاک به سر خودش بزنه؟ کدوم مذهبی که 4 دست پا راه بره؟ مسیحیت وقتی به گرفتار انسان پرستی شد اینجوری شد، بعدم ترکش کردن، الان وارثانش اینها شدن. با لذا شیخ الاسلام ابن تیمیه میگه که جزئیات داستان نوشته ای که رسول خدا صلی الله علیه و آله قصد نوشتنش داشت در صحیحین اومده و در ضمن حدیث آشه. اینها دوستان محترم آرای علمای معتبر و قابل قبول. یک نفر شما ادعای رافضیان چیز نمیکنه. بارها عرض کردم بنده که چیزی نیستم، مثالی عرض میکنم. من پدرمو ندیدم، بی معنی که 1.5 سال بوده عمرم که فوت کرده، خداوند رحمتش کنه و مردگان موحد ما و شما را رحمت کنه. وقتی که من داشتم بزرگ می شدم 3-4 ساله که بودم یه قرآن قدیمی دیدم تو خونه، گفتم این چیه؟ مادرم گفت که این قرآن پدرته. تعریف میکرد پدرش چطور عالمی بوده فلان اینا. از اون لحظه من تصمیم گرفتم که حتما باید علم بخونم، علم دین. یعنی مادر نقش خیلی مهمی داره، خانواده نقش خیلی مهمی داره. اگر کسی در خانهاش در خانوادهش مثلا الگو نیست، میتونه از دیگران الگو بگیره و بالاترین الگو پیامبر خداست. وقتی چنین باشه انسان سعی میکنه که مقام خانوادگیش رو احراز بکنه، به دست بیاره. در این آیه اگرچه پدر بزرگوار حضرت یعقوب علیه و نبینا السلام خواب یوسف عزیزش رو تعبیر نکرده، اما بهش میفهمونه که خوابت آثار زیادی داره. جالب اینه که نقل شده که حضرت یوسف علیه و نبینا السلام در سن 7 سالگی خواب دید، غیر از این خوابی که قرآن ذکر میکنه.
خواب دیده که یک عصای زبرجدی به او داده میشه. این عصا رو در زمین فرو میکنه و هر یک از برادرانش هم، برادران ناتنیش، عصای خودشون در اطراف خاک فرو میکنن. اما عصای یوسف میشه مثل یک درخت تنومند پر از شاخ و برگ، شاخ و برگاش زیاد میشه. عصاهای برادرانش به همان حالی که هستن در زیر سایه این درخت قرار میگیرن. این خواب گوش برادرانش میرسه. از برادرانش بزرگن، از همون موقع بهش بدبین میشن. با خودشون میگن این کودک، این پسر 7 ساله هم از اکنون در فکر ریاسته، میخواد بر ما ریاست کنه. بابا حسده، فکر بچه 7 ساله کجا فکر ریاست میکنه؟ خوابی دیده. ولذا اومدند که آزارش بدن. وقتی که یوسف به سن 9 یا 12 سالگی رسید، خوابی را دید که قرآن ذکر میکنه که آفتاب و ماه و ستارگان سجدهش میکنن. تا پدرش این خواب شنید، فوری بهش سفارش کرد که این خوابو بر برادرانش نگی، به برادرانت نگی. آیا خود یعقوب علیه السلام که به آینده درخشان معصومش آتی که بهش از فرط خوش داده در دلش موج میزنه، کمتر کنه، خودشو سبک کنه، با همسرش که محرم رازشه اینو اظهار میکنه و به اون میگه که اینو کتمان. لیکن وقتی خود یعقوب نتونه کتمان کنه، چطوری همسرش میتونه کتمان کنه؟ چه توقعی میشه داشت؟ بهرحال تقدیر تقدیره. اذا نزل القدر عمی البصر. وقتی تقدیر نازل بشه چشم کور میشه. آدم همیشه میگه از خودش تعجب میکنه بعضی کارا که من چطوری کار کردم. تقدیر سبقت میگیره. برادرانش وقتی از خواب دومش خبر شدن، آتش حسد در درونشون مشتعل میشه. با اون سابقه بدبینی که از خواب اول دارن، دیگه نتونستند خودداری کنن. فوری این خواب رو با خودشون تعبیر کردن. احتمالا خودشون تعبیر خواب بلد بودن. پیغمبر زاده هن. گفتند که 11 ستاره ماییم، ممکنه در آینده یوسف بر ما ریاست کنه و به جایی برسه که پدر و مادرش هم در مقابلش تواضع کنن یا سجده کنن. این موضوع برشون قابل تحمل نبود، ولذا میخواستند که واقعه رو قبل از وقوع معالجه کنن و خودشون خلاص کنن. و شیطان اینجا شروع میکنه بازی کردن. لقد كان في يوسف و اخوته آیات للسائلین. به یقین در زندگی یوسف و زندگی برادرانش آیاتی هست، نشانی هایی هست، عبرت انگیز، پند برانگیز. برای کی؟ برای کسی که جویا باشه، برای جویا شوندگان، برای سوال کنندگان. کسی که نخواد همه قرآن بهش بدی نمیفهمه. اصلا این علمان اهل سنت اینجا یعنی تاجیکستان به خاطر ترس از دولت همه حقیقت را علنی در بیان گفته نمیتونن. نه خب
دیگه خدا هم اینقدر مکلفشون نکرده. خدا همه رو مکلف نکرده که جان بدن. فاتقوا الله ما استطعتم، به اندازه توانایی خودتون از خدا بترسید. بعضی رو میگن، بعضی حق میگن، بعضی نه. مهم اینه که اگر همه حق رو نتونستن بگن، باطل نگن. این مهمه. سلام استاد، من یه عرضی داشتم. شما چرا از طالبان حمایت میکنید و طرفداری میکنید؟ طالبان با آخونده ها هیچ فرقی نمیکنه. ما که از کنار اینها در افغانستان زندگی کردیم هیچ فرقی با آخوند نمیکنه. در بعضی جاها از آخوند هم بدتر هستن. این حرف های را هم که میزنن همش دروغ و چرندیات است. شما درست تحقیق کنید، به چند تا علمای درست و راستین افغان ارتباط بگیرید و بپرسید. این که میایند از طالب طرفداری میکنید، این کار خوبی نیست. این رژیم اونقدر پوشم بهشون داده، اونقدر راحت انسان ها رو میکشه که آدم پشه رو نمیکشه. اگه شما ندیدید، ما که دیدیم. لطفا خوب فکر کنید. هنوز که اینا دادگاه تشکیل ندادن، هنوز که وضع در هم بر همه، به این زودی قضاوت کردن خیلی مشکل. برای من مشکل. الان شما اونجا هستی، شاید دقت میکنید. من حق مسلمانی خودم رو رعایت میکنم و اگر فردا این ظلم ها ادامه پیدا کرد، همین برخورد رو با شما میکنه که با رژیم خمینی کردیم. دقت میکنید. لیکن انسان با مظلومه، باید با مظلوم باشه. امریکا بر طالبان ظلم کرد، از حکومت برشون داشت به ناحق و چون این ظلمی رو هیچ کسی نباید قبول بکنه و یک مشت دزد و خائن آورد بر سر کار که افغانستان رو خراب کردن. الان شما 1 سال حداقل فرصت بدید به اینها. دقت میکنید. هیچ کسی بی عیب نقص نیست، اینو مطمئن باشید. مگه دولت عثمانی بی عیب نقص بود؟ مگه دولت عباسی بی عیب نقصه؟ مگه دولت اموی بی عیب نقص بود؟ ببینید خوبی هاشون بیشتره یا بدی هاشون. آیا الان کسی به خاطر نماز خوندن محاکمه میشه؟ آیا دزدی ها کمتر نشده؟ آیا امنیت بهتر نشده؟ دقت میکنید. 1 سالی فرصت بدید، همه چیز ظاهر میشه. وظیفه ما نصیحت کردنه و مراعات برادری اسلامی. مؤمن برادر مؤمنه، کمکش میکنه، همکاریش میکنه. و از اگر طالبان این قتل ها رو به عهده میگرفتن، رفتار ما یه جور دیگه بود. اونا میگن اینا خودسراند که این کار رو میکنن، ما نیستیم. و اصلاح ملت از راه همان کتابی است که هر موقع هر ملتی به چنگ زده، خداوند دنیا و آخرتشو اصلاح کرده، دنیا و آخرتشو آباد کرده. هم تجربه اینو ثابت کرده، هم تجربه تاریخی و هم واقعیت سیاسی کشور و واقعیت دینی و فرهنگی کشور ثابت کرده که هر موقع که خرافات به نام دین حکومت بکنه، هم دین و هم کشور رو برباد میده. و لذا در این برنامه امیدوارم که یکی از
ملعبه های بزرگ تاریخی که بدون شک پرفتنه ترین و شومترین و ویرانگرترین ملعبه هایی است که در دو دین امام تراشان، مقدس تراشان، پیغمبر تراشان بازی کردند و ملت هایشون را به آن فریفتند و برای خلع سلاح دکانداران دین، امام تراشان، باید یک اندیشه های اونها را بررسی کرد و مردم را از دام یک دام هایی که به نام اندیشه دینی، به نام مذهب، به نام اسلام راستین، به نام ولایت در کمند خود گرفتن، اسیر خود کردن نجات داد. و این کاریست بزرگ، اصلا این کار آسان نیست. مصلحین میخواد، علمای بزرگ میخواد، متجردان میخواد و قبل از همه چیز توفیق الهی میخواد. و از اونجا که مدعیان روحانیت، روحانی نمایان، ولایت بازان، دکانداران دین به خاطر این اندیشه هاست که بعضی از مردم کشور ما را استحمار کرده اند و استحماق کرده اند. اگر این همه سند و مدرک بر کسی کافی نباشه، شاید به قول مثل معروف عربی تحت الارض بطن الارض خیر له من ظهره، زیر زمین براش از روی زمین بهتر باشه. چرا؟ چون کسان مردم متنوعن، کسانی هستند که به خود احترام قائلند و هر کسی که به خود احترام قائل باشه به دلیل، به مدرک، به اندیشه، به هر سخن جدید، به هر فکر جدید، همیشه اینک احترام قائله، همیشه امکان درست بودن یا نادرست بودن خودشو نه که مشکوک باشه، نه، ولی این احتمال میده به خاطر پذیرش به حقایق. چرا؟ رسول خدا صلی الله علیه وسلم که الگوی بشریته، الگوی همه بشریته، برای همه بشر فرستاده شده، مسلمان و غیر مسلمان، مؤمن و غیر مؤمن، پیامبر آخر زمانه، همه بشر امتشن. اما بعضی ها امت استجابتن که مسلمان شدن، بعضی ها امت استجابت نیستن، دعوتشون نپذیرفتن یا نشنیدن یا ندانستن، اما همه امتشن، چون پیامش برای همه. وقتی او میاد با مخالفان، با مشرکان، با معاندان، مخالفان متنوعن بحث میکنه، میگه که اون جای خالی رو میذاره. شاهد بنده از این سخن اینه که شما بیاید با هم دیگه حرف بزنیم، شاید شما با هدایت تر باشید، حق با شما باشه، شاید حق با من باشه، یعنی بیاید بشنویم، حرف هم دیگه رو بشنویم. خب بعضی از مردم اینطوری هم که اصلا حرف نمیشنون، اینها دیگه براشون نه دلیل نه منطق، این دینش، ایمانش همون که تو لالایی بچگیش یاد گرفته یا آخوند سرکوچش گفته، این دیگه نمیشه تکونش داد. این اول کن، وقت خود ضایع مگردان، در طاق نسیانش گذار.
اکثر مردم اینجوری نیستن. اکثر مردم، تو که بارها بنده عرض کردم، اکثر بشر از هر دین و ملتی، از هر ملتی، مسلمان باشه، مسیحی باشه، یهودی باشه، شیعه باشه، سنی باشه، نمیدونم بهایی باشه، زردشتی باشه، عموما همه مردم خواستار حق هستن، میخوان حق رو بشناسن. لیکن یک پرده ای در مقابل چشمانشون کی قرار میده؟ مدعیان دین، پردهداران خرافات، شیاطین جن و انس. شیطان به کسی گفته میشه که از حد خودش تجاوز کنه. هر کسی از حد خودش تجاوز کرد شد شیطان. شیطان هم به دین خاطر شیطان گفته شد، بلکه از حد خودش تجاوز کرد. اینها هستند که مردم رو در مقابل چشمانشون پرده میذارن یا اونها رو متعصب میکنن، یا اونها رو چیز میکنن، عرض به خدمت شما، متعصب میکنن، یا کاری میکنند که اونها به سخن دیگران گوش ندن. آقا مقلد ما باش، اسلام راستی پیشواه، همه دین پیشواه، با 4 تا روایت درست کردن. این ملعبه بزرگ تاریخی دو دین، ملعبه بزرگ، دو کشورم به نامش ایجاد شده، یکی اسرائیل که ایران، خاطر همین امام زمان، خاطر همین مسیح موعود، موعودی که موهوم بیش نیست. پس اجازه بدید طبق معمول همچنان که بقیه ملعبه ها و بهانه های مدعیان دروغین ولایت را و مدعیان دروغین تشیع را، بلکه به مردم اهانت نشه. مردم شیعه هستند به خاطر اینکه فکر میکنن این آرا و اندیشه های اینها مال آل بیته، اما وقتی که متوجه بشن میدونند که چه کلاه بزرگی به سرشون رفته. وقتی بدونن میدونند که چه کلاهی به سرشون رفته. و اینجاست که سعی میکنند که مردم متعصب بکنند. چرا مسلمان ها متعصب نیستن؟ مسلمانان راستین، مسلمانانی که پیرو کتاب و سنت هستند، از کم تعصب ترین افراد روی زمینند از بین متدینان. چرا؟ که دینشون به تعصب نمیخواد. دفاع از حقیقت چیزی است و تعصب و جامد بودن و خشک بودن و بحث نکردن با دیگران و سخن دیگران نشنیدن این چیز دیگه ای. معمولا در مصطلحات لایک هر که متدین شد متعصب. نه خیر آقا، ممکنه بیدین تعصبش بیشتر باشه. هر کسی به دلیل و به برهان و به عقل و به اندیشه، هر کدوم در میدان خودش، هر علمی میدان خودشو داره و ادله مخصوص به خودشو داره، به اینها گوش نکنه متعصبه. چی میخواد مکلا باشه، چی میخواد معمم باشه، فرق نمیکنه. مگه به اسمه، مگه به شکله، مگه به ظاهره. من دوست تالشیم رو که در ابتدای انقلاب با وجود که ایشون از مبارزانی بود که حتی در زمان شاه هم بارها زندان شده بود و مردی بود بسیار مستقل، استاد بهمن شکوری، که در زندان با دهن روزه در زندان اوین کلش رو ترکنده بودن به خدا رحمتش کنه به دیوار زندان اوین، بعدا تیرش زده بودن که چی؟ اونم در ابتدای انقلاب که آقا شما به عتبات عالیات اهانت کردید. عتبات عالیات، بت‌هایی که به دست خود تراشیدن.
بت‌هایی که به دست خود تراشیدن، اسمشون گذاشتن اتباط عالیه. بت‌هایی که 4 تا آخوند و 4 تا حاکم ظالم و ستمکار، همطور که بارها خدمتون شرح دادم، توضیح دادم، اینها رو برای پوشاندن جرائم و جنایت‌های خودشون با اموال غصبی، با اموال ملت، با اموال افغان‌ها، با اموال عراقی‌ها و هکذا چپاول کردن، اومدن بارگاه درست کردن، قاجاریه، صفویه، افشاریه. آخوندان اومدن چی هورا کشیدن طبق معمول، طبق معمول شدن چی؟ جد صاف کنه حکام جور و حکام طغیانگر. مردم رو که فریب میدن؟ مردم همیشه 2 گروه هم فریب میدن. خلق خدا رو 2 گروه هم که فریب میدن. خانواده خدا را 2 گروه هم که برش مسلط میشن، یا عالم نمایان یا حاکمان. و این 2 گروه اگر اصلاح بشن جامعه اصلاح میشه. اگر این 2 گروه فاسد بشن که هستن، جامعه فاسده. بلکه اکثر مردم یا تابع حکام یا تابع علما. هر چیز بگندد نمکش میزنن، وای به روزی که بگندد نمک. یا علماء البلد یا ملح البلد، من یفسد الملح اذا الملح فسد. به قول مثال عربی که حامیه حرامیه. وقتی که ماهی رو دست گربه بدید چیکار میکنه؟ میخوردش، نه؟ دین شده آلت خوراک پردهداران خرافات. کسی بیاد حرفی بزنه، او شدید وهابی هستی. وهابی یه لولو خورخوره درست کردن از وهابی. 27 سال هم تبلیغات کردن، مخصوصا 15 سال اولش تقریبا، که مردم فکر میکنه وهابی شاخ و دم داره. مرد میدانی بایی وارد بحث بشید، تلویزیون ها رو باز کنید اگر راست میگی. چرا یه طرفه حرف میزنی؟ چرا یه طرفه تو کنفرانس وحدت اسلامی مردم بکشید که همه رو مرتد هم زدن؟ همین دلیل بر یأس و بر افلاس شماست. تا زمانی که حوزه و مسجد به این شرک و به این بدعت ها آلوده باشند، جامعه اصلاح شدنی نیست. رژیم سابق بهترین نمونه. تا زمانی که مسجد اصلاح نشه، تا زمانی که حوزه اصلاح نشه، تا زمانی که دانشگاه دینی اصلاح نشه، تا زمانی که جامعه اصلاح نشه، وضع کشور اصلاح شدنی نیست. 500 سال ببینیم چیکار هی در جا میزنی. 100 سال بعد از مشروعیت هی در جا میزنی. با کدوم کشور منطقه قابل مقایسه؟ با کره که هیچی، با ژاپن که هیچی، با بحرین قابل مقایسه ما، با دبی قابل مقایسه ما. علتش چیه؟ علتش خودمونی. هر شکستی که به هر کس برسد از خویش است. آقا آخوند ما رو نگه داشته. آخوند کیه مگه؟ خودت چرا تکون نخوردی؟ ولذا در روز قیامت وقتی که کسی که نتونست دینش رو حفظ کنه و از کشور بیرون نرفته، خداوند ازش سوال میکنه الم تکن ارض الله واسعة فتهاجروا فیها، آیا زمین من مگر واسع نبود که شما هجرت کنی؟ مگه کشورها زیاد نبودن؟
تاریخ چو بر کنار اندلس سفینه سوخت، گفتند کار تو به نگاه خرد خطاست. دوریم از سواد وطن باز چون رسیم، ترک سبب ز روی شریعت خطاست. خندید و دست خیش به شمشیر برد و گفت هر ملک ماست که ملک خدای ماست. هر ملک ماست که ملک خدای ماست. هر ملک ماست که ملک خدای ماست. الم تکن ارض الله واسعة فتهاجروا فیها. مگه زمین خدا واسع نبود؟ به جای اینکه ذلت به خرج بدید، به جای اینکه از حق دست بردارید، به جای اینکه در گرداب خرافات بمانید، مگه زمین خدا دراز نبود که هجرت کنید؟ و لذا هر کسی مسئول خودشه. چرا در خرافات مانده ای ما؟ هر کدوم مسئول خودمون هستیم. و بررسی علمی و تاریخی و قرآنی از این اندیشه ها در واقع میتونه سبب برچیدن این نظام و سبب برچیدن و زدودن خرافاتی باشه که این افسانه ها را ساخته اند و میشه از راه قرآن این افسانه ها را زدود و آنها را خلق اصلاح کرد. و تنها راه درستش اینه. 4 انقلاب در این قرن شده. ایرانیان 4 تا انقلاب کردن، همه تخت یه در جا میزنیم. چرا؟ ولی کسی این راه نرفت. آقا کارهای سیاسی روبنای ساختمان از پایبست و ایران شما میری چیکارش میکنی؟ روغنش میزنی. آقا این ترک به این بزرگی هرچه روغن بزنی چش تو نمیبینی، اون ترک رو درستش کن. اصل اون ترک ساختمان داره میفته، افتاده. اگه چیزی رو ادعا میکنی دلیلشو همراهش بیار. و دلیل در هر میدانی مخصوص خودشه. دلیل فیزیک یک چیزه، دلیل شیمی و علوم تجربی یک چیزه، ادله در علوم انسانی چیزهای دیگه ایه. و اذا کنت ناقلا، اگر چیزی رو نقل میکنی، انسان همیشه که حرف مال خودش نیست که براش استدلال بکنه. اگر ناقل هستید صحت اون مطلب رو ثابت کن. و خیلی هم واضحه برای هر مسلمان که به دین خودش احترام قائله، به خودش احترام قائله، خیلی واضحه که هر مسلمانی باید دین خودش را از کتاب آسمانی خود که قرآن و تنها حجت خدا بر روی زمینه و از اون بگیره. تنها حجت الهی بر زمین تنها و تنها قرآنه. چرا تنها و تنها قرآن؟ بقیه کتب آسمانی نه. بارها شرح دادم برای که دست تحریف درش راه برده و تازه تحریف هم راه نمی برد مسوخ شد. ولی خب هر دوتاش هستش. و چون هدایت الهی منحصر به قرآنه، لذا خداوند قرآن را راهنمای مسلمانان قرار داده. قل این هدی الله هو الهدی. یک، هدایت الهی است، سخن الهی قرآنه. خود حضرت پیامبر هم از چه هدایتی پیروی میکرد؟ قل این اتبع ما یوحى الی. اون چرا که به من وحی میشه پیروی میکنم.
و از اونجا که بعد از انبیا کسی حجت نیست که لا یکون الله حجتون بعد الرسول. قرآن میگه بعد از انبیا کسی حجت نیست. این آقا میگه نه حجت الاسلام حضرت امام حجت. عجب، این ملعبه ها رو نگاه کنید آقا، حتی در نامه ها همش فریب و مکر. صریح قرآن میگه بعد از رسول خدا و کتابش و سنتش دیگه حجت کسی نیست. راجع به مهدی اومده هیچ ربطی به امام زمانی که امام تراشان ساخته اند و پرداخته اند و بزرگترین توطئه تاریخ اسلام را انجام داده اند و همیشه به نام این امام، به نام این موهوم، به این نام این موعود بی اساس ریشه بر تیشه دین زده اند و همیشه هم با دشمنان اسلام همکاری کرده اند، هیچ ارتباطی با مهدی که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم ازش حرف زده و در روایت آحاد وجود داره هیچ ارتباطی بین دوتاشون نیست. بلکه اون احادیث آحادی که عرض کردم که از مهدی حرف میزنه که یکی از علامتهای قیامته مثل بازگشت مسیح، اون یک مصلحه، بیاد نیاد در دین تأثیری نمیکنه. یک مصلحه از ذریه رسول خداست که نه به دین داود عمل میکنه، نه به تابوت حمل میکنه، نه عربو میکشه، نه مسجد الحرامو خراب میکنه، نه با قریش میجنگه، نه صحابه پیامبر دوباره زنده میکنه اعدام، چرت پرتا. از این یاوه ها، از این افسانه هایی که در واقع تز عملیه، مانیفست ترور. تا زمانی که این اندیشه ها شناخته نشه اصل ولایت فقیه شناخته نخواهد شد و جرم ها و جنایت هایی که الان انجام میدن و روش باطنیه رو در تاریخ تکرار کرده و خواهند کرد و روش حسن صباح و روش صدها جنایتکار تروریست دیگر رو تکرار کرده و خواهند کرد، تا اینها شناخته نشه اندیشه ولایت فقیه و عمل کرده هاشون شناخته نخواهد شد. لذا اونها سعی میکنند که همیشه بگن آقا این دو یکیه. امام زمان حضرت حجت العصر و زمان، این همون مهدی که پیامبر ازش خبر داده و یکی از مهارت‌های بزرگ امام تراشان باطنیه و قربانیان سبعیه در تاریخ همین بوده. الفاظ درست میگرفتند خرابش میکردن. آقا نماز، صلات لفظ خوبیه، وقتی ازش معنی بد در بیارن در واقعیت خب گناه لفظیه. اینجا احادیث آحادی وارد شده، تازه این احادیث متفق علیه نیست که بعدا شرح میدم. حتی احادیثی که راجع به مهدیه که مهدی غیر مهدی آخر زمان که کلا با امام زمان متفاوته، در هیچ چیزی با شریک نیست، در هیچ صفاتی با شریک نیست جز در همین است. اومدن شگرد اینها چیه؟ این الفاظو گرفتن در زیرش این چیزا دیگه درست کردن، مثل حکمت در پیش فلاسفه. حکمت از قرآن گرفتن معنیش این چیز دیگه و هاکذا بقیه الفاظشون. شگرد باطنیه های امام تراش، شگرد احزاب سیاسی، شگرد پیروان سیاسی ابن خاخام ابن سبا، در اینجا مثل شگرد پیروان خاخام مارکس نیست،
اونها شگردشون فرق میکرد. همیشه میگن که آقا این امام زمان همون مهدی. مرزا آقای منتظری میگه که اصل وجود امام زمان مورد تردید نبوده تا بخواهیم نواب چارگانه آن را اثبات کنیم. عجب. این جواب در سوالهای آقای امید داده بود که بنده بعد رد بر اون نوشتم 23 صفحه مختصر که ایشون 450 صفحه رد نوشتن که کاش که 450 کلمه مفید درش بود. من اصلا تصور نمی کردم سوادهای منتظری اینجوری باشه، چون کتاب فقهیش دیده بودم سوادش اونجا بهتر بود، ولی اینجا چون در میدان خودش حرف نمیزنه سخنان دیگران جمع کرده من باشته. بعد این جمله درست نیست، اصل امام زمان مورد تردیده. کی میگه اصل وجودش مورد تردید نیست؟ بعد علاوه بر این که سخنان ایشونه به وسیله براهینی که دلالت بر لزوم امامت عامه در همه اعصار و زمانها به اثبات میرسد، به وسیله اخبار متواتر که از پیامبر اکرم و ائمه معصومین علیهم السلام نقل شده و از طریق فریقین روایت شده است. شگردشون اینجاست، همیشه اباطیل خود را از راه دیگران میخوان ثابت کنن. اباطیلشون، توطئه‌های سیاسیشون رو از راه دیگران میخوان ثابت کنن تا به مقلدان خود بگن که بله نه ما تنها نیستیم، ما اصلا عین همونه ولی ما جلوتریم، چون ما اسلام راستینیم و جلوتریم. و بیش از 3000 حدیث از طریق شیعه و سنی درباره آن حضرت در دسترس است. مگه دروغ 100,000 حدیث باشه؟ دروغه. مگه دروغ با کثرت حدیثه؟ البته اینم درست نیست، به گونه‌ای که اجمالاً در حد تواتر است. انکار متواتر کفره در نزد همه مسلمین. بسیار از علماء اهل سنت که حتی اون مهدی رو انکار کردن اگرچه در اقلیتن، بس این دلیل بر اینه که متواتر نیست. و موقع عقیده از قرآن گرفته میشه، چرا در قرآن نیست؟ مگه میشه خداوند در روز قیامت از چیزی بازخواست کنه که در قرآن نیست؟ و من حقیقتا نمیدونم که آیه منتظری و امثال ایشون این سخنان رو از سر تقیه میگن، از سر تلبیس و تقدیس میگن، یا واقعا از آرا و اندیشه دیگران بیخبرن. اما در مورد تردید نه در امام زمان، در تمام جهان اسلام غیر از امامیه کسی به امام زمان معتقد نیست. امام زمان و مخصوص این مکاران و این شیادانه و ربطی به بقیه فرق اسلامی هم نداره، بلکه همه متفقند که دست مکر سیاست تقیه پیشگان اونو ساخته و پرداخته. لیکن ما با نظامی مواجهیم، با رژیمی مواجهیم که به قول بانیش کشور امام زمانه و لذا باید این آرا رو جدی گرفت. الان بعد از 500 سال وقت آن رسیده که این آرا در ملأ عام بررسی بشه.
هر چقدر این آراضی زمین بمونه و بررسی نشه، آثار سوءش در جامعه ما، آثار سوءش برای کشور، آثار سوءش برای منطقه و آثار سوء و ویرانگرش برای اسلام و قرآن بیشتر و بیشتر و بیشتر خواهد شد، مثل سم خطرناکی که یک جسم بهش مبتلا شده باشه. ولذا من همیشه میگم که خرافات از ایدز و از سرطان برای دین خطرناکتره. و لیکن برای که حرف آی منتظری رو با امثالیشون رو جدی بگیریم و قیاس چون شخصیت موهوم را باز عرض میکنم، حتی معتقدانش گروهی از اونها معتقدند که موهومه، یعنی وجود نداره، گروهی معتقدند معدومه، اسماعیلی و درزی و اینهایی که بعدها متفرق شدند از اینها میگن معدومه، هیچ تمام شد. اما در واقع موهومه. هر جا میرن تلویزیون سلام نگاه کن، آقا هر جا نامه بنویسید ما به امام رضا زمان میرسه. و وهم همینه، پندار همینه. ولی باز عرض میکنم چه دزدی بالاتر در تاریخ بشر که صفات خدا را بدزدند و به بشر بدن. نعوذ بالله، اگرچه این تعبیر درست نیست، صفات خدا دزدیدنی نیست، صفات خدا را بر موهوم اطلاق بکنن. چه دزدی بالاتر از این؟ یارو پیرمرد بچه 70 ساله باش حرف میزنه، فوش میده، فوش تلفن فوش میده. بابا شما مردی بیا تلویزیون باز بیا با هم دیگه حرف بزنیم. با فوش که کاری درست نمیشه که. با فوش گنداوندا دست شما رو بستن، اگر شما هم یاد گرفتن که دونتون پره. به هر حال فوش مشکلی رو حل نمیکنه. صداقت و صراحت و علم و دانش با ایمان و توفیق خداوند، این هاست که بدون چشم داشته پول، خمس، متعه، اینا رو بندازین دور. تا ابد مردم اجیر شما نمیشن، تا ابد مردم عبید شما نمیشن. حتی اون احادیث رو نیست کم نیستند که اونها رو رد کردن. از اون جمله مفتی سابقه قطر کتابی نوشته، شیخ عبدالله ابن زید آل محمود، تعریفی داره به نام لا مهدی ینتظر بعد النبی خیر البشر. بعد از پیامبر هیچ مهدی نیست. ایشون من خوندم کتابشو، میگه تمام احادیث مهدی 11 تا احادیث آحادیه که همشون سندشون هم ضعیفه، مجموعاً میخوام به درجه حسن میرسه. اینا بحثای فنی نمیخوام زیاد چیز بشه. و همه اینها میگه از شیعیان سرایت کرده به دیگران. ولذا در صحیح بخاری مسلم از این حدیث خبری نیست. و که میگه که نشأت خرافه امام زمان موهوم امام تراشانی هستند که در هر زمان و مکان جنجالی به پا میکنند و عوام میفریبند. همیشه عوام بهش میفریبند. کاهن و پاپا و سلطان و امیر، آخوند و پاپا یعنی باب، آخوند و پاپا و سلطان و امیر بهر یک نخجیر 100 نخجیر. کار پیامبران اینه که مردم از این نخجیرگیران شیاد نجات بدن. ولی دوباره سنت بشری باز میگرد. و بس این برخلاف امام تراشانه که میگن نه حدیث امام زمان متفق علیه و نمیدونم از این حرفا.
درود خداوند بر یاران محمد باد که بهترین یار و یاور و اصحاب بر بهترین پیغمبر بودند. به پیامش چنگ زدند، به کتابش و احکام کتابش عمل کردند و جان و مال خود را در این راه چنان فدا کردند که خداوند عزوجل از عرش اعلای خودش اونها را بعد از پیامبر اسوه و الگو قرار داد و از همه مؤمنان از اهل بیت و غیر اهل بیت خواست که اگر بخواهید همچنان که من از اونها راضی شدم از شما راضی شوم و به همان بهشتی که به اونها وعده دادم شما را نیز ببرم، پس به نیکویی از اونها پیروی کنید، نه مثل دجالان امام تراش و کذابان ولایت تراش به بدی از اونها بدگویی کنید. المهاجرون والانصار والذین اتبعوهم باحسان، مهاجران و انصار و کسانی که به نیکویی از اونها پیروی کردند، هر که تا قیام قیامت، رضی الله عنهم و رضوا عنه، خدا از اونها راضی شده و اونها از خدا راضی هستند و خداوند وعده جاودانه بهش بهشون داده. وعدهم الله جنات تجری من تحت الانهار خالدین فیها ابدا. به سوی عاد برادرشون هود فرستادیم. گفت که ای قوم فقط خدا را عبادت کنید که شما خدایی مشکل گشایی جز او ندارید. شما با این کارتون که خدا را عبادت نمی کنید این انتم الا مفترون، شما افترا میزنید، اهل افترا هستید. افترای امروز امامت، وصایت، 12 امامیه، 14 معصومیه، قبر پرستی، خمس بگیری، سیغ کنیه، هر آنچه که مجموعه بدعت های تشیع در زیرش پنهان شدند و هاکذا صدها بدعت دیگه در تصوف و در غیر تصوف. در سوره نحل آیه 51 میفرماد که وقال الله لا تتخذوا الهين اثنين انما هو اله واحد فإياي فارهبون. و خداوند میفرماد که دو اله نگیرید، دو خدا نگیرید. دو خدا نگیرید موقع 14 خدا بگیرید، 14 معصوم بتراشید، 14,000 امامزاده بتراشید. انما هو اله واحد، همانا مشکل گشا یکیست، معبود راستین یکیست. فإیاي فارهبون، فقط از من خشیت داشته باشید، از من فقط بترسید. یعنی چی؟ یعنی مثل مشرکان امام تراش جیب بر کذاب و دجال 12,000 امامزاده بتخانه نکنید. داستان حضرت یوسف هم همچون که همه محور قرآنه برای استواری و توضیح عقیده توحید و یکتاپرستی است. این داستان چه با موضوعاتش، چه با حوادثش، چه با شخصیتهاش، چه با طریقه ذکرش، چه با گفتگوهاش، چه در محیطش، چند ذره به اصطلاح اهل علم ویژگی‌های فنی که داره، برای یک چیز مسخر شده. اون این که عقیده اساسی در همه ادیان که توحیده،
ادیان آسمانی، اگرچه این کلمه ادیان گفتن درست نیست، خداوند یک دین فرستاده، مردمند که ادیان درست کردن. مسیحیان مسلمان بودند، یکتاپرست بودند، بعدا مسیح پرست شدند. یهودیان مسلمان بودند، یکتاپرست بودند، بعدا یهودی شدند. همچنان که مسلمان ها امروز بسیاری از مذاهب ایجاد کردند. همه این داستان برای این مسخره که مردم توحید رو بفهمند. ولذا خداوند جل جلاله و امن والو در سوره محمد علیه السلام و علی آله و صحبه الکرام در آیه 19 میفرماید که فعلم انه لا اله الا الله، بدون دانستن، علم، فهم، شعور، حتی از کلمه لا اله الا الله هم مقدم شده، ذکر شده. یعنی حتی لا اله الا الله را کورکورانه نگو، بلکه با دانش بگو، با فهم بگو. بلکه عقیده تقلیدی نیست، خداشناسی تقلیدی نیست. تقلیدی باد آورده را باد میبرد. و همه این داستان بر اینه که تأکید کنه که معبودی راستین جز خدا نیست، مشکل گشایی راستین جز خدا نیست. نه مرده ها کارایند و نه زنده ها. مردم اگرچه امروز بسیاریشون بهشون مؤمن گفته میشه، مسلمان گفته میشه، لیکن بسیاریشون بلکه اکثرشون چه بسا مشرک باشند و نمیدونن. و این آیه سوره یوسف شاملشون بشه که ما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشرکون. اکثرشون به خدا ایمان نمیارن مگه اینکه مشرکن. سوالم اینه آیا ما باید عقیده به مشرک بودن و کافر بودن مراجع شیعه و در درجه دوم کسانی که واضح شرک انجام میدن داشته باشیم یا نه؟ آقا اگر شرک رو ندونید و اسلام نخواهید دونست، چه مراجع شیعه چه غیر مراجع شیعه، هر کسی که شرک بکند به شرک افتاده. لیکن اهل سنت یه قاعده‌ای دارن که شیخ آلبانی خوب اینو مطرح میکنه. هر کسی که در کفر افتاد معنیش نیست که اون کافر شد، چون ممکنه ندونه، ممکنه بهش حجت تمام نشده، لیکن برای مراجع حجت تمام شده. و سوال روز قیامت سوال میشیم یا نه؟ بله، از این سوال میشیم که مشرک و مشرک نگیم یا کافر و کافر نگیم، یا یعنی هم مقصودم این چیه؟ اینه که اسلام رو با توحید بدونیم و ضدش هم بدونیم. اما شما مکلف این نیستی که بگی این شخص مشرکه، این مکلف نیستید. آیه شریفه 31 از سوره یوسف علیه و علی نبینا الصلاة والسلام. زلیخا چون سرزنش ها شنید که از این و آن بس ملامت بدید، تمام زنان را خود از هر کسی بخواندی که آیند در مجلسی. خود از بهر هر یک یکی تکیگاه بگسترد با شوکت و فر و جا.
به هر یک ترنجی بدادی و تیغ، به یوسف گفتا بیا بی دریغ. چو زنها بدیدند آن بدر ماه، نمودند خیره در او بس نگاه. بگشتند تکبیر گویان و مست، به جای ترنجش بریدند دست. بگفتند احسنت از صد جهت، که این آدمی نیست با این صفت. بود این فرشته به حسنی چنین، که چون او نباشد به روی زمین. زلیخا چو آشفته دید آن زنان، چو تیغی بر آنها گشودی زبان. بگفتا که این است خود آن غلام، که از او بکردند منعم مدام. که از او بکردند منعم مدام. بلی خود بجستم هوا و هوس، که خفتم در آغوش او یک نفس. ولی او ز بالین من گشت دور، مرا بود هرچند بسیار شور. از این پس اگر خواهشم رد کند، شود خوار و حتما به زندان رود. مفسران جستجو کردند که علتش چیه که این سخن به دیگران منتقل شد. آیا پرحرفی زنانه که اینجا هم زن ساقی، هم زن نانوا، هم زن حاجب، هم زن نگهبان حیوانات، هم زن زندانبان، همه اینا پاشون در میانه. اینا داخل خانه هاشونن، در قصر نبودن. حتما کسی که در قصر بوده با یکی از اینا به خاطر تسلی خاطرش حرف زده، اونم دیگران رسونده. مهم اینه که خبر وقتی به زلیخا رسید که چطور زنان اعیان دارن بر علیهش توطئه میکنن، همه رو دعوت کرد. بر هر کدوم جایگاهی متکایی مشخص کرد و مقام مخصوص خودش رو، یه میوه دستش داد و یه چاقوی و به یوسف گفت که برشون ظاهر شو. و وقتی که ظاهر شد اونها مدهوش شدن، تکبیر گفتن، یوسف رو به حقیقتش دیدن. قبلا اسمش شنیده بودن. گاهی انسان حقیقت یه چیزی رو ببینه، اسمش رو بشنوه، ببینه نه اونی که شنیده نیست، گاهی بزرگتر از اونه، بزرگتر از خیالشه. و بعضی اوقات برعکس، تسمع بالمعیدی خیر من ترا، از فلانی شما بشنوید بهتر از اینکه ببینیدش. این زنان طبقه اعیان با نقل خبرشون، با این شایعات، با نقل این شایعات در واقع توطئه چیدن بر علیه زلیخا. اونا در خیال خودشون تصوری میکردند که زیباست، لیکن وقتی دیدنش مدهوش شدن، از خود بیخود شدن و دستا خودشون رو بریدن، مجروح کردن به جای اینکه میوه رو ببرن. فلما رأینه اکبرنه و قطعنا ایدیهن. هیچ عبارتی بهتر از این نمیتونه منظر رو در تصویر بکشه. وقتی اونو دیدن تکبیر گفتند و دستاشون رو بریدن. بعدا فوری گفتن و قلنا حاش لله ما هذا بشرا، ای خدای این بشر نیست، حتما یه فرشته ایه. کلمه حاشه بر تنزیه، یا بر تنزیه خداونده که هیچ مخلوقی قادر نیست چون جمالی درست کنه، یا اینکه تنزیه خودش یوسفه که از این حرفی که دور برش میزنن، یا اینکه یوسف با
چهرهش بیشتر زیباتر از اون بود که اونا تصور میکردن، ولی گفتن حتما یه فرشته ایه. خب فرشته رو کسی ندیده. هر کدوم از من شما یه تصویری از فرشته داریم. اگر قرآن نمیگفت ما بهش اعتقاد نمیداشتیم. اعتقادات باید با نص قاطع باشه. مثل امام زمان دروغین شیعه درستش کردن. قرآن نگفته، پیغمبر نگفته، دروغی بیش نیست. و پس تصویری که من شما از فرشتگان داریم یه تصویر خیالیه، لیکن حقیقت داره. و انسان نسبت به خیال خودش به اشیاء که ندیده حکم میکنه. سجده شکر که بعد از پایان نماز با ذکر 3 بار سبحان الله و شکران جایز می باشد، بدعته. بعد از پایان نماز بدعته. لیکن اگر بر انسان نعمتی وارد شد ناگهانی، کاری درست و سجده کرد، اشکالی نداره. ریختن آب برای شخص دیگه جهت گرفتن وضو مشکل داره یا نه؟ مکروهه. انسان خودش باید وضو بگیره. این مورد برخوردن که واسه شیعه میخواستم آب بریزم برای وضو گرفتن، امتناع کرد. بله، بهتر همینه که امتناع کنه. انشالله روزی بیاد مولی عبدالحمید هم اینو بفهمه و امتناع بکنه، مردم رو خار نکنه که براشون آب وضو بریزن. رضا عزیز مصر و بعضی از زمامداران مصر متوجه شدند که این زنان مکر میکنند. دخترانشون به یوسف علاقمند شدند. باید به نحوی این جنجال رو خاموش کنند. لذا تصمیم گرفتند که مدت یوسف رو زندانی کنند. یوسف گناهش اینه که عفت ورزیده، زندانی میشه. خب اما الان نتیجه رو نگاه کنید. اگه شهوترانی کرده بود، چند روزی در بهترین باغها به عیش و عشرت میگذرانید، لیکن مثل بقیه اهل عیش و نوش مثل بقیه میبود و کسی ازش یادی نمیکرد. فرضاً اگه یک جوان مثل یک جوان هواپرست میبود، از روز اول که وارد منزل عزیز مصر شده به نظر شهوت با زلیخا نگاه میکرد و همون دفعه اول زلیخا هم میفهمید که یوسف دوستش داره، ناز میکرد، اظهار تکبر میکرد و بلکه اظهار تنفر هم میکرد. به عزیز دستور میداد که بیرونش کنه. خب اگر پس از مدتی ماندن زلیخا نسبت به او اظهار عشق میکرد و او خودش رو تسلیم شهوت زلیخا میکرد، خب در نتیجه چندی با این خانم به عیاشی میگذرانید و تا مدتی که آبرنگ جوانی داشت آلت اطفاء شهوت زلیخا میشد، بعد از اون ازش سیر میشد. در نتیجه یوسف شده یک پیر غلام ننگین خائن که به خانم خودش خیانت کرده و عاقبت بدی هم در دنیا و هم در آخرت در انتظارش بود. لیکن وقتی که عفت ورزید و در نتیجه زندانی هم شد، لیکن بهرها برد. از جمله این بهرها خوشنامیشه. لذا در جهان تا جهان هست عفت، یوسف به عنوان قهرمان عفت و عصمت یاد میشه. هر کسی به افتخارش کتاب می نویسه و از همه بهتر که خداوند سوره‌ای در قرآن به نامش نازل کرده و یوسف رو مقتدای پیامبر کرده. فبه هداه مقتده، به هدایشون اقتدا کن. داستانشو احسن القصص نامیده.
داستانشو عبرتی برای پندگیران قرار داده. در کشور با عظمتی و یک کشور باستانی مثل مصر ریاست و زمامداری نصیبش میشه، از زندان به ریاست. ملت مصر رو از خطر قحطی نجات میده، از خطر فنا نجات میده. خانواده و فامیل خودش رو از گرسنگی و بیابانگردی نجات میده، وارد تمدن میکنه، وارد شهرنشینی میکنه. یوسف یک افتخار تاریخی میشه برای قوم بنی اسرائیل و خانواده یعقوب در جهان سربلند میکنه. اگرچه بنی اسرائیل امروز در راه یوسف نیستن. یوسف مسلمان بود، قبر پرست نبود، مشرک نبود. یوسف شد سرمشق و حجت برای جوانان در طول تاریخ که کسی نتونه عذری بیاره بگه که ما چون در محیط فاسد بودیم فاسد شدیم. خب مگه یوسف در محیط فاسدی نبود؟ چطور تونست خودشو حفظ کنه؟ هر کی به خدا چنگ بزنه خداوند پناهش میده. خداوند همون خداه. آسمانی یا منتسب به آسمان چنین مزیت و برتری را امروز در دنیا ندارد. ولذا در قرآن کریم می‌فرماید بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. ای اهل کتاب، ای کسانی که بر شما کتاب آورده شده، سابقا کتاب داشتید و اینک اکنون با کتابهایتون بازی کرده اید و غلو کرده اید و افراط کرده اید. این ترجمه از بنده البته، این زیادی ها، این معانی. و امروز همین غلو که قرآن کریم دعوت راستین همه انبیا که خداپرستی بود و بس، امروز بعضی از مسلمانان در لباس ولایت و امامت و عصمت و بقیه بدعت‌های غلو آمیزی که دارند دچار همین افراط‌ها شده‌اند که سابقا اهل کتاب بدان گرفتار شده بودند و بلکه این غلوها را نیز از اونها به ارث بردند. و از اینجاست که بنده میگویم اینها کارگزاران تحریف و تزویری هستند که به وسیله باندهای شکست خورده ادیان سابق با ریموت کنترل از راه دور و نزدیک اداره می شوند. لیکن در میان همه این ظلمت ها، در میان همه این تاریکی ها، کتاب خداوند همچون خورشید می درخشد. یا اهل الکتاب لا تغلو فی دینکم، ای اهل کتاب در دین خودتون غلو نکنید. یعنی ای مسلمانان از اونها عبرت بگیرید، نه اینکه ای مسلمانان شما به غلو بکنید اشکال نداره.
شما علی رو خدا بکنید اشکال نداره، شما از عبدالقادر جیلانی مدد بخواهی اشکال نداره. به در میزند تا دیوار بفهمد. ای اهل کتاب، در دین خودتون افراط نکنید، غلو نکنید. آیا امروز اینکه ولایت کون را، ولایت تقدیری را، ولایت تشریع یا ولایت تکوینی را به این امام و اون امام بدهند، این غلو نیست پس چیه؟ این جنگ با قرآن نیست پس چیه؟ این مخالفت صریح و روشن با قرآن نیست پس چیه؟ البته به نام دوستی علی. یا اهل الكتاب، ای اهل کتاب، در دین خودتون غلو نکنید. ولا تقولوا علی الله الا الحق، و بر خداوند چیزی جز حق و حقیقت را نگویید. اون حق و حقیقت چیست؟ همون کتابی است که بر شما نازل شده، که اونو تحریف کردید، جایگاه سخن رو تغییر دادید، با ویرگول بازی و با روایت بازی و با نمیدونم همین کارهایی که الان در اسلام شده در لباس امامت و ولایت، عیناً همون بازی هاست. با اونها فرمود ولا تقولوا علی الله الا الحق، جز حق را به خدا نسبت ندهید. اونها در راجع به کی غلو میکردن؟ یکی از پیغمبران راستین الهی را صفات خدایی داده بودند. همچنان که امروز مسلمانان یا بعضی از منتسبان به مسلمان، بعضی از مشرکان منتسب به مسلمان، همون کار را به نحوی زشتر و بدتر در داخل اسلام انجام داده‌اند. عیسی یک پیغمبر الهی بود، یک پیغمبر اولوالعزم بود و نه تولدش طبیعی بود و نه رفتنش به آسمان
در هر دینی بده، ولی کسانی که راجع به عیسی علیه السلام غلو کردند و افراط کردند و قرآن بر علیهشون شمشیر منطق را کشید که شما افراط کرده اید در دین خدا این نیست، ولی اونها به غلو بهانه بیشتری داشتند تا غالیان ما، تا افراطگرایان ما، تا رافضیان ما، تا قبر پرستان و امام پرستان و گنبد پرستان و بارگاه پرستان ما. لا تغلو فی دینکم، در دین خودتون غلو نکنید. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم علیه السلام و علی آله و صحبه الکرام وقتی که در حج خداوند ما و شما را حج خانه خدا نصیب کند و از حج قبرها و شرکها و زیارتگاه ها دور نگه دارد، این اماکن شرک آلود را از سر ما و شما بزداید که دکان مشتی پلید، مشتی ویرانگر شده است. برای رمی جمرات فرمود که سنگ جمع کنید، سنگ کوچک به اندازه نخود. بعضی از سنگ جمع کرد یه ذره بیشتر بود، بزرگتر بود. فرمود این غلوه. سنگ کوچکی را که به شیطان میزنند، به جمرات میزنند، سنگ کوچک یه ذره بزرگتر بود، گفت این غلوه، این افراطه. اینقدر از غلو و افراط دوری برحذر می داشت. چرا؟ برای که همه ادیان سابق، همه شرایع سابق از افراط و تندروی مدعیان دین بوده اند که با دوستی خال خرسکی به تندروی و افراط و یا غلو مبتلا شده اند. ولذا اونها که راجع به عیسی علیه السلام غلو کردند فرمود که انما المسیح عیسی ابن مریم رسول الله و کلمته. مسیح عیسی ابن مریم رسول خداست، قاصد خداست، فرستاده خداست، خدا نیست. امروز همون غلوها راجع به علی شده، خدا نیست ولی از خدا جدا نیست. چه فرقی بین سخنان شرک‌آلود و افراطی و غالیانه تلویزیون ولایت و تلویزیون اهل بیت و تلویزیون سلام که همه اینها رو بنده استبل های اطلاعات و شرک خونه های زلالت میدونم و بدین خاطر اینها از رو در روی میترسن، از مناظره میترسن، از منطق قرآن میترسن و مردم را با روخانی و با کامپیوتر خانی فریب میدهند که آقا صفحه فلان کتاب فلان، که هزاران دروغ و تزویر رو سرهم میکنند و عقل مردم و با این هیپنوتیزم بازی ها، عقل پیروانشون البته عقل روزخانانشون مثل جادوگران، مثل ساحران مسخ کردند. چه فرقی بین این تلویزیون ها و بین تلویزیون محبت و بقیه افراطگرایان و مسیح پرستانی است که ادعای خدایی مسیحی میکنند؟ با این تفاوت که اونها صادق ترند از اینها. صادق‌ترند از اینها. مسیح پرستان تقیه نمی کنند، علنا میگن مسیح خداه، اگرچه این زلالته ولی صداقت در کفره، لیکن اینها تقیه میکنند، نفاق میکنند. ولی از اینجاست که پیامبر قرآن میفرماید ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، راجع به منافقان میفرماید منافقان از کافران بدترند، در درک اسفل از آتش هستند، بلکه تقیه میکنند، دروغ میگویند، بلکه دین خود را دروغ میدونند و
انما المسیح عیسی ابن مریم رسول الله، مسیح عیسی ابن مریم فرزند مریم علیه السلام قاصد خداونده و کلمه، البته این آیه در سوره نساء آیه 171 و کلمه اوست که به مریم القا نمود و روح اوست، رحمت خداست. فآمنوا بالله و رسوله، خداوند و قاصدانش ایمان بیارید، نگفت به امامانش. این امامت بازی دروغه. رسولان خود امام هستند، انبیاء الهی خود امام هستند، خود پیشوا هستند. امام یعنی پیشوا. لیکن بعضی از رسولان حکومت دستشون افتاده و بسیاری از اونها نه. فآمنوا بالله و رسوله، به خدا و رسولانش ایمان بیاورید، نگفت به امامانش. امامت دروغی بیش نیست، دروغی است که با همکاری کنیست و کلیسا و بیشتر از اون همکاری کنیست و آتشکده درست شده و سرمنشأش هم ابن سبعه. در سراسر نهج البلاغه هیچ کلمه، یک کلمه برای اون صریح که معنای امامت امروزی رافضیه رو داشته باشه نداریم. اگرچه که نهج البلاغه 400 سال بعد از علی نوشته شده و مطالب اشتباه بسیار هم داره، ولی مطالب خوب خیلی داره. که میگوید به کسانی که مسیح پیغمبر را خدا کرده‌اند، آیا به غیر پیغمبر را خدا کردن اشکالی ندارد؟ علی را خدا کردن، ولایت تکوینی دادن، صفات خدا را دادن، یا غیر علی را، یا فلان صوفی را، فلان درویش را، فلان قلندر را. میدونید که هر کدوم از این زیارتگاه ها، هر کدوم از این شرک خونه ها، هر کدوم از این بتخانه ها مرکز غلو و افراطه. این سببه که مسلمانان شکست خورده اند، ضعیف اند. بذارین یک مثال دردناک دیگری رو بهتون بدم. وقتی که صهیونیست‌ها فلسطین رو گرفتن، بتخانه های مسلمانان به نام زیارتگاه ها بسیار بسیار بیشتر از بتخانه های یهودیان بود. یهودیان 3 تا زیارتگاه بیشتر نداشتن، مسلمانان در حدود 12 تا داشتن در فلسطین اشغالی، به نام شیخ فلان و شیخ علان و همین شرک خونه ها. آقا شرک خونه فرق نمیکنه چه در میان سنی باشه، چه در میان شیعه باشه، چه در میان مسلمان باشه، چه در میان یهودی باشه، چه در میان مسیحی باشه. شرک خونه شرک خونه، بتخانه بتخانه. الان اگر بتخانه به اسم رام باشه، بتخانه به اسم امام رضا باشه، بتخانه نیست؟ به اسم پیغمبر علیه السلام و آله و صحبه الکرام باشه، اشکالی نداره؟ این انسان ها هستند که این کارو میکنن. مگر مسیح علیه السلام از مسیحیان خواسته که منو بت بکنید، منو خدا بکنید؟ نه خیر. اینا دوستی های خالق خرسکی که اینطوری شده، سرپرستی شیطان، ابلیس. اینها رو بنده زیاد توضیح دادم و اکثر این نوارها هستش. و لیکن مشکل کجاست؟ مشکل اینه که سنگها را بسته اند و سگها را رها کرده اند. در مقابل در حدود 10 تا تلویزیون فارسی زبان ما یک تلویزیون با جرأت نداریم که بتونه که کفریات اینها، شرکیات اینها، غلو اینها، هیپنوتیزم اینها، جادوگری اینها، سحرهای اینها رو، بازی با نصوص دینی را، بازی با تاریخ را، بازی با قرآن را، بازی با سنت را که انجام میدهند برملا کنیم. 2 ساعت چقدر کفایت میکنه؟ مگه اینجاست که بنده میگم آقایون مسلمانان به پا خیزید، این مسئولیت دینی همه شماست. ما جان خود را در کف گذاشته ایم، همه چیز خود را در کف گذاشته ایم، لیکن الان نوبت شماست.
نظرتون راجع به حضرت امام چیه؟ من نظر راجع به حضرت امام خودش اینو تعریف میکنم. این خودش چی میفرمایند؟ زیاد امین که در هر لحظه آماده. چی میفرمایند؟ گفت میفرمایند که امام میفرمایند، امام کی؟ میدونی کی؟ هندی زاده‌ای که فراماسور هندی که دو آبادش از طرف شرکت هند شرقی اومدن تو ایران. کاش که اینو بخونید، این کتاب شمشیری رو بخونید. و من نظرم اینه که اون چی که خودش میفرماید اون چیه؟ گفت امام گفته که خمینی، یعنی امام اهل زلال گفته که هر که ادعا کند قرآن میفهمه غرق در جهل. قرآن کسی نمیفهمه. منم معتقدم ایشون قرآن نمیفهمه و من معتقدم که قول یهود و نصارا بر قول خمینی ارجح است. چون یهود و نصارا میگن قرآن مثل هر کتابی قابل فهمه. میگه این قاضی شروع به خندیدن. این طرفان ادعا شاه مرد برقعی باقی بود، خمینی مرد برقعی باقی بود. مرگوزه این دست خداست، دست بشر نیست. ترورش کردن نمرد. وقتی جان سالم به در برد گفتن این سیده این سیده معجزه داره، دیگه نزدیکش نرفتن. خداوند میخواد حجت به وسیله خلقش تمام بکنه، وسیله علما، وسیله موحدان راستین. و بدونید که خطر این تلویزیون ها، شرک این تلویزیون ها، ضلالت این تلویزیون ها که پشت سر همشون اطلاعات ایرانه، پشت سر همشون خامنه‌ای است، رژیم پلید ایرانه، از رژیم ددمنش صهیونیستی 100 برابر بدتره. 100 برابر. اینو بنده میدونم که چه عرض میکنم. امروز یک تلویزیون کار 1000 تا برنامه، 1000 تا مسجد و مدرسه رو میکنه، به شرطی که به درستی اداره بشه، با جرأت، با علم، با دانش، با عقل، با منطق. چرا اینا عاجزن؟ 8 سال بنده فریاد میکشم بیای با هم دیگه رو در رو صحبت کنیم، همه مسائل اختلافی رو، از امامت، از توحید گرفته تا رجعت. چرا عاجزن؟ چرا دور میشن؟ به بهانه میارن. هی به بهانه. بنده خودم میرم تو تلویزیوناشو نمیذارن. تو تلویزیون استبل ولایت رفتم نذاشتن، استبل نمیدونم اهل بیت رفتم نذاشتن. بیان اینجا آقا شما تاش بیارید، ایمیل هست بگید ما فلان ساعت میاییم، من فلانی ام. آقای قاسمینی، آقای بچه تتار، انما الله اله واحد، همانا الله معبود راستین، کسی که معلوه راستین، معبود راستین، دلها به سوی او باز میگردد در وقت سختی ها. همه دلها شیدای اوست. ولیها به معنی عشق ورزیدن، شدت عشق در وقت سختی. معبود راستین یکی سبحانه و منزهه. امروز چند تا معبود داریم؟ هر امامی شده یه معبود، هر زیارتگاهی شده یه معبود. فقط یه بهانه تراشیدن، آقا ما وساطت میکنیم. اینا برای امام فریبی دروغ میگن. اگر کسی آمین نباشه مغز سخنانش رو درک کنه، میگن آقا علی تو دلهای شما خبر داره. عجب وساطتی که از دلهای ما خبر داره، پس وساطت معنی نداره.
پس شفاعت معنی نداره. وقتی از دلهای ما خبر داره خودش این کارو بکنه. از دلهای ما خبر داره ولی خبر نداشت که اونو میکشه. این چیه؟ اینا غلو نیست؟ انما الله اله واحد، همانا خداوند یکیست، معبود یکیست، یکتاست و منزهه. یعنی چی؟ یعنی کسی رو با او شریک قرار ندید، نه امامو نه غیر امامو. ان یکون له ولد، این که فرزند داشته باشه، عیسی فرزند خدا باشه. له ما فی السماوات و ما فی الارض، همه اون چی که در آسمان ها و زمینه از آن خداونده. و کفا بالله وکیلا، و اینکه خداوند وکیل باشه کافیه. اینکه توکل ها بر خداوند باشه کافیه. و امروز آیا توکل ها بر خداونده؟ امروز اینایی که سر قبرها میرن، امام زمان میتراشن، اینها توکلشون بر خداونده؟ اگر آره، پس چرا وقتی که نام خدا ذکر میشه صفات مؤمنین اونه که اذا ذکر الله وجلت قلوبهم و اذا تلیت علیهم آیاته زادتهم ایمانا، وقتی که نام خدا ذکر میشه دلهاشون به وجل میفته، به خوف میفته، به صیقل داده میشه، خاضع و خاشع میشن. جل جلاله و منواله. اینها وقتی که نام فلان مرده از اهل بیت یا از غیر اهل بیت رضی الله تعالی عنهم ذکر میشه، روزه میکنن، گریه میکنن. آیا در مقابل خداوند این چنین میکنن؟ آیا نام خداوند در تلویزیون ها جز برای چاشنی ذکر میشه؟ حضرت علی کرم الله تعالی وجهه و رضی عنه چطور میگفت که بابا راجب من غلو نکنید، غلو و افراط نکنید، من معصوم نیستم. سخنان متعددی رو از زبانشون آوردم. الان مطالبی رو راجب خود قرآن از دیدگاه علی، راجب خود سنت از دیدگاه علی ذکر میکنم. اونم از نهج البلاغه‌ای که رافضیان مدعی تشیع میگویند کتابیست بی‌نظیر، اگرچه فتواش عمل نمیکنن. اون از قرآن مهمتر میدونن، به دلیل اینکه راجع به تحریف قرآن کتاب نوشتن اما راجع به تحریف نهج البلاغه کتاب ننوشتن. به دلیل اینکه میگویند قرآن قابل فهم نیست، بلکه قرآن از میدان خارج کنند بزرگانشون، امثال خمینی، شیادان بزرگشون، باطنیه بزرگشون، کفتارهای بزرگشون، تمساحهای بزرگشون. قرآن قابل فهم نیست. چرا قابل فهم؟ چون امامت درش نیست. حالا این بچه نمیفهمه چه میگه که این آیه راجع به امامته، این عقلش گنجشکیه. و اما راجع به نهج البلاغه نمیگن قابل فهم نیست، ولی این روزها همش سراغ نهج البلاغه میرن و مدعیان پیروی علی دیدگاهشون کاملا مخالف با علی است راجع به قرآن و راجع به سنت. کتاب‌های قدیمیشون در تحریف قرآن مطالب نوشتن، هنوزم در کتاباشون هستش، بلکه هیچ مذهبی در تحریف قرآن 2000 روایت جمع نکرده برای اثباتش جز اینها. و چه از قمی، چه از کلینی، چه در تفسیر قمی، چه در کافی، چه در بحار الانوار مجلسی، و همچنین در مورد سنت پیغمبر علیه السلام دیدگاه اینها با علی
رضی الله تعالی عنه متفاوته. اینا دروغ میگویند که شیعه علی هستند، همچنان که مسیح پرستان دروغ میگویند که پیرو مسیح هستند. کشیش‌ها رو بارها بنده باشون صحبت کردم، بعضا باشون مناظره کردم، ولی مثل رافضیان دروغ اینقدر دروغ نمیگویند، دروغشون کمتره. جالب اینجاست. امام علی که امام اهل سنت است، نه امام رافضیان، و نسبت رافضیان و قالیان و افراطگرایان و باطنیه به ایشون یک اهانت به ایشونه، همچنان که نسبت مسیح پرستان و قالیان و افراطگرایان نسبت به مسیح او را در روز قیامت مورد مؤاخذه قرار میدهد. یا عیسی ابن مریم انت قلت للناس اتخذونی و امی الهین من دون الله. روز قیامت ازش سوال میشه، ای عیسی ابن مریم انت قلت للناس، تو به مردم گفتید که اتخذونی و امی من دون الله، منو و مادرم را بدون خداوند خدا بگیرید. به دست پا میفته. ان كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا اعلم ما في نفسك. ای بار خدایا، كنت رقيبا عليهم ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت انت الرقيب عليهم كنت شهيدا فيهم. من وقتی در میانشون بودم شاهد بودم اونها، اما وقتی که رفتم دیگه ازشون خبر نداشتم. آقا عیسی پیغمبر میگه وقتی من رفتم خبر ندارم. این انسان پرست های مشرک میگویند که علی الان خبر داره از ما چه میگیم، امام زمانی که اصلا وجود نداره خبر داره. صریح قرآنه. اینا دشمنان قرآنند، اینا دشمنان این دینند، ولی در لباس این دین. عیسی میگه مادامی که من در میانشون بودم، در میان قوم خود بودم، ازشون خبر داشتم، شاهد بودم. كنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت انت الرقيب عليهم. وقتی که من وفات دادی تو رقیب اونها بودی. انت على كل شيء شهید، تو شاهد بر همه چیز هستی. امروز قالیان افراطیان مدعی تشیع همه چیز را، همه مردگان را شاهد میدونند، با بازی کردن با نصوص، با بازی کردن، با هیپنوتیزم کردن، با روزخوانی کردن. عیسی راست میگوید یا این شیطانهای تلویزیونی یا رافضیان امروز؟ قرآن راست میگوید یا اینها؟ کی راست میگوید؟ و علی رضی الله تعالی عنه راجع به قرآنی که خمینی میگوید قابل فهم نیست، هر که ادعا کند که قابل فهم است غرق در جهله. و لذا وقتی که آیت الله برقعی رو رحمت خدا بر او باد و پیروان راستینش و بر رهروان راستین توحید، بر شیعیان موحد و بر اهل سنت موحد و یکتاپرست، وقتی بردن زندان اوین که این بازجو زندان اوین میگه که من ازش نامه دارم، ازش پرسیده بودند که امام زمان هست؟ گفت اگه شلاق هست امام زمان هست. بله. اونم حاضر جواب بود، اگه شلاق و هست بله که هستش، اگه نیست نه نیست. امام علی راجع به قرآنی که خمینی و خمینیچی ها ادعا میکنند که قابل فهم نیست و ادعا میکنند که علم حقیقیش پیش امامه، ادعا میکنند که قرآن اصلیش رو پیش امام زمانی که اصلا وجود نداره، دروغ محضی بیش نیست. والله بالله تالله دروغیه.
دروغی است که بر اساس یک حدیث درستش کردن. اصل اون موضوع درسته و علامه برقی هم که ردش میکنه این فرع رو رد میکنه، این دروغی رو رد میکنه، میگه با او اصلش ما کاری ندارم، حرف من رو اون نیست. امام علی راجب قرآن میفرماد ان القرآن ظاهره انیق، شیکه، ظاهرش شیکه، دلکشه، زیبایه، و باطنه عمیق، و باطنش عمیقه، درونش جرفه. لا تفنا عجائبه، شگفتیهاش تمام نمیشه. ولا تنقضی غرائبه، و چیزهای عجیب و غریبش تمام نمیشه. هر چقدر انسان در قرآن غور کنه، به شرطی که مرض نداشته باشه، وسایل فهم داشته باشه، بیشتر چیز میفهمه. ولا تکشف ظلمات الا به، من شاهدم این جمله. و تاریکی ها را، ظلمت ها را جز با قرآن نمیشه زدود. نه با مفاتی، نگفت مفاتی، نگفت با من علی که ولایت تکوینی دارم نگفت با ائمه، نگفت با قبر پیغمبر علیه السلام و علی آله و صحبه الکرام، نگفت با قبر عیسی، موسی ببخشید، نگفت با قبر ابراهیم. هیچ گنبد بارگاهی رو جلو نگذاشت، هیچ بتخانه رو جلو نگذاشت، بلکه با بتخانه ها جنگید، بتخانه ها را خراب کرد. و هیچ فرقی بین بتخانه لات و عزا و منات الثالثه الاخرى و بتخانه هایی که امروز به نام خمینی یا به نام امام باره یا به نام امام رضا یا به نام امام علی درست شده نیست. هیچ فرقی بینش نیست. بتخانه اگرچه قبر سیدنا علی رضی الله تعالی عنه قبر علی نیست، قبر مغیره بن شعبه، همون کسی که به معاویه وصیت کرد که یزید و جانشین خودت قرار بده، قبر علی اونه. اون چی که امروز به نام قبر علی عبادتش میکنن. اگه شیعیان ببینید چطوری خدای مبتلاشون کرده، کسی که یزید وصیت کرده دارن عبادتش میکنن به نام امام علی. برای اینا این چیزا مهم نیست، که برای اینا جمع کردن مردم، دوشیدن مردم مهمه، هیپنوتیزم کردنشون، جادوگری اینه، سحر اینه، مکر اینه. خب چرا علی در اینجا نمیگه این ولایت کوفت زهربانی کجاست؟ چرا نمیگه که آقا جز با ولایت من مردم مؤمن نمیشوند، جز با ولایت من مردم ایمان نمیآورند؟ چرا اسم قرآن میگیره؟ چرا حرفی از ولایت خودش نمیزنه؟ جز با ولایت من 124,000 بار پیغمبر فرستادن معراج و راجع من توصیه. چرا علی در اینجا نمیگه این ولایت کوفت زهربانی کجاست؟ چرا نمیگه که آقا جز با ولایت من مردم مؤمن نمیشوند، جز با ولایت من مردم ایمان نمیآورند؟ چرا اسم قرآن میگیره؟ چرا حرفی از ولایت خودش نمیزنه؟ جز با ولایت من 124,000 بار پیغمبر فرستادن معراج و راجع من توصیه شده، جز با این ظلمت ها برطرف نمیشه. چرا این حرف نمیزنه؟ علی بلد نبود؟ قزوینی امروز بلده؟ این بچه رافضی ها امروز بلدن؟ بچه مشرک ها امروز بلدن؟ قاریان امروز بلدن؟ علی بلد نبود؟ نه؟ نتونست از خودش دفاع بکنه که 1000 سال بعد روش به اسمش هرچی میخواد بتراشن؟ مکر اینه، وصیت یزدگرد اینه، رافضیگری اینه، سبعیگری اینه. بیدار شوید شیعیان عزیز، بدونید که شما در چه چاهی انداختن. بیدار شدن شما به ما نفعی نداره. ما سود نمیبریم، ما دنبال خمس نیستیم، ما دنبال متع نیستیم، مثل آخوندهای رافضی نیستیم. ولی ببینید که شما رو به چه مبتلا کردن. تمام میدان شهوت ها رو تون باز کردن. شگرد رافضیگری در لباس ولایت و تشیع اینه که تمام محرمات و کلاه شهری گذاشته حلال کرده. و همه پیغمبران دروغین
وقتی که قیام کرده اند دروغین. اولین کاری که کردن تکلیفات شرعی رو آسان کردن. نماز رو ول کن. باطنی کارشون این بوده، اسماعیلی کارشون این بوده و هاکذا. درزی کارشون این بوده. هر چه از این مرداب ولایت اومده بیرون، هر چه از این گنداب ولایت اومده بیرون. اما علی چی میگوید؟ علی میگه که تاریکی ها را جز با قرآن نمیشه زدود. امروز زندیق ولایتی با کمال بیشرمی ادعا میکنه در ملای عام که قرآن بدون علی قرآن نیست. اینا زندیق نیستن؟ اینا چی هست بس؟ خب به هر حال این سخن علی است. علی میگوید تاریکی ها، ظلمت های فکری، شرک، ضلالت، بدعت، امراض فکری، امراض قلبی، علاجش قرآنه. اینها میگن مفاتیحه، اینها میگن قبره، اینها میگن روزه، اینها میگن نوحه، سینه زنیه، زنجیر زنیه. ولذا در میان هیچ ملتی قرآن مثل ایرانیان، مثل شیعیان مظلوم و غریب و ناآشنا نیست. بارها عرض کردم در سراسر جهان تشیع، در سراسر تاریخ یک مرجع شیعیشون پیدا نکردید که مدعی تشیع شیعه نیستن که حافظ قرآن باشه. هنوز هم نیست. این توصیفی که امام علی از قرآن میکنه اولا نشون میده که ایشون یک تابع قرآنه، ایمان کاملش رو به قرآن نشون میده. و ثانیا اینکه قرآنی که توصیف میکنه همینه که در میان مسلمانان هست، نه اون چی که در میان جادوگران و ساحران ولایت به دست امام زمان ولایتی خودشون داده هم. اینو در جلد 1 شرح نهج البلاغه ابن عبدالحدید صفحه 288 خطبه 18 هم میخونیم. دوباره در نهج البلاغه اومده که ایشون قبل از وفات خودش وصیت میکنه. انسان در وقت وصیتش مهمترین چیزها را وصیت میکنه. وصیت ایشون رو با وصیت خمینی زندیق مقایسه کنید که بدترین وصیت در تاریخ جهانه. با وصیت خمینی رو با وصیت صدام حسین رحمه الله مقایسه کنید. آخرین کلمه صدام حسین لا اله الا الله محمد رسول الله بود و آخرین کلمات خمینی چی بود؟ اگه شهادت میگفت علنیش میکردن، مخفیش نمیکردن. امکان نداره مردی مثل خمینی در وقت مرگش شهادتن بگی. امکان نداره. اگر می بود میدیدیش که عکسش که هست که چرا علنیش نمیکنن. حضرت علی در وقت وفات خودش این وصیت میکنه. این جلد 15 شرح نهج البلاغه صفحه 143 خطبه 223. وصیتی لکم الا تشركوا بالله شیئا. الله اکبر. وصیت من به شما اینه که به خداوند شرک نورزید. شخصی که آخرین وصیتش اینه، امروز قبر منسوبون بتخانه کردن، امروز آب میخورن یا علی میگویند. اینا شرک نیست پس چیه؟ امروز مدعیان تشیعش شرکی رو انجام میدن که چه عرض کنم، اگر اینا شرک نباشه پس شرکی وجود نداره. در منطق رافضی قدی اصلا شرک وجود نداره، همه چی آزاده. با کمال وقاحت میگن که زندی قزوینی در تلویزیون میگه که علی گفته ما رو خدا ندونید، هرچی بعد از این بگی. دروغ. اینا همش دروغایی که اونا نسبت میدن. علی بسی برتر از اینه که این حرفای غلوآمیز رو بگه، این حرفای متکبرانه رو بگه. این تکبرها بر هیچ انسانی روا نیست.
متکبر خداونده، خالق همه چیز. کبریا از آن اوست، عظمت از آن اوست، قدسیت از آن اوست. وصیتی لکم الا تشرکوا بالله شیئا. علی مشکلش در وقت وفات شرک و توحیده. اینها مشکلشون چیه؟ بیان مردم رو در تاریخ زندانی بکنن، عقلشون رو با تاریخ دروغین، با تزویر، با جنگ های دروغین عقل اینها پیروانشون رو مسخ بکنن. ولذا به قول علی بچه امور درست کنن. به قول علی شریعتی مذهبیانشون نگاه کنید، امورترین افرادن، خامترین افرادن، بیعقلترین افرادن، بخصوص در امور دین. بسیجی ها چی هن؟ این اطلاعاتی ها چی هن؟ این سینه زن ها و زنجیر زن ها چی هن؟ و بعدش چی میفرماید؟ وصیتی لکم الا تشرکوا بالله شیئا. آیا شما از دهان آخوندهای پلید شنیدید که شرک نورزید؟ بلکه خود مشرکن. این جلی های مشرک خودشون چون مشرکن حرف از شرک نمیزنن، همه جنگ درست میکنن، جنگ فتنه. تمام مردم زندانی کردن 1400 سال پیش. اینه تموم شد. گویا که اگر کسی ندونه که علی نبوده و معاویه نبوده، اصلا اسلامش کامل نیست. ولذا اینا قائل به ختم نبوت نیستن، دروغ میگویند. هر کسی که قائل به امامت باشد و معنیش را بشناسد قائل به ختم نبوت نیست و هیچ فرقی به بهائیان نداره، هیچ فرقی به قادیانیان نداره. اونا همین حرف میزنن، لیکن اونها صادق ترن. اونا میگن که بابا الان ما اسلامو نسخ کردیم، شما میگی نه. شما نسخ کردیم ولی با چی؟ نه ولی ما مسلمانی. با دروغ. وصیتی لکم الا تشرکوا بالله شیئا و محمدا صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم فلا تضیعوا سنته. سنت محمد را ضایع نکنید. خب اگه سنتی که آتش زدن، به قول اون خرفت زنجانی، اون شعبده باز، اگه سنت پس ضایع نکنید معنی نداره. سنت آتش زده شده رفته. چقدر مسخره. اگر سنت آتش زده شده بود، کتب صحیح مسلمانان که شما هنوز بعد از 1400 سال با کمال شرمندگی یک کتاب صحیح ندارید. یک کتاب، چه مذهبی هنوز یک کتاب صحیح نداره؟ یک کتاب مفتابهی نداره؟ این سوال از عقلاتون بالاتره، به این خاطر جواب نمیدید. همین سوال در زاهدان مطرح کردن در جلسه بین سنی و شیعه، مثل خر تو گل موندن. بعدی که علماء اهل سنت که چیکار کرد، اینا اصلا دست باچه شدن. اینا علم نمیخواد در مقابلشون، یه ذره جرأت میخواد، یه ذره علم. بنده علامه جهان زمان نیستم، نه خیر آقا. باید یه ذره جرأت میخواد. آقا چطور شده مذهبی که شما میگین ادعا میکنید که مذهب اهل بیتی، مکتب اهل بیتی، مکتب فلانی، بدون این مکتب اصلا اسلام پشیزی ارزش نداره. شمشیر علی اگر نمی بود، همین شمشیر که از رامسفیلد گرفتید، البته این همه فرهنگ سازی کردید، ذوالفقار، آخر ذوالفقار از رامسفیلد گرفتید، در زمان مغول از چنگیز گرفتید، شعبده بازی ها. خب این مذهب هنوز یک کتاب درست نداره، یک کتاب صحیح نداره، یک کتابی که در حدیث صحیح باشه نداره. آقا ما کتابی صحیح جز از قرآن نداریم، دروغ میگویی. قرآن به شما چه ربط داره؟ شما که میگی قرآن تحریف شده، شما که 8 صحیفه دیگه غیر از قرآن داری.
قرآن اصلیتون پیش امام زمانه، مصحفاتون پیش امام زمانه بنا به روایتاتون. با این قرآن شما موقتا داری بازی میکنید. اونم همین قرآن رو جز با روایت نمیفهمید. وقتی به سراغ قرآن هم میرید همش سراغ شأن نزول هاست، نه سراغ آیه ها. یک بار شما استدلال نکردید راجع به خود قرآن، همش شأن نزول، امامت انگشتری درست کردید. آقا شما شنیدی با انگشتر آدم امام بشه؟ امام زمان بقیت الله رو خودکشی درست کردید. قرآن از خودکشی شر میزنه. ای قوم هود گران فروشی نکنید، آمدید که آنچه باقی میمونه براتون بهتره. با یه بقیت الله درست دیدن تو قرآن، اومدن دمیدن یک عجوبه درست کردن. اینا چیه؟ شعبده بازی نیست چیه؟ مکاری نیست چیه؟ ولی سخن علی واضحه. لا تشرکو بالله شیئا. این علی سنیه. علی پیرو سنت پیغمبره. علی است که ما میشناسیم، علی است که تاریخ میشناسه، علی است که غیر مسلمانان میشناسنش حتی. اما علی رافضیان یه سوپرمنه. یه روز سوپرمنه، یه روز ریسمان تو گردنشه. یه روز ذوالفقار براش درست میکنن، یه روز زن بچه‌شو با اون وزن میرسونن. هر چی که دلشون بخواد به شکل متعیار در آمد هر دم اینجوری درش میارن. اینا شعبده باز نیستن چی هن؟ اینا مجوس نیستن چی هن؟ اینا ساحر نیستن چی هن؟ اینا افسونگر نیستن چی هن؟ فلا تضیعوا سنت محمد را ضایع نگردانید. نگفت که آقا ابوبکر و عمر سنت آتش زدن من جمعش میکنم. علی نمیدونست این خرفت بازجو زندان امین میدونه. بعد از اون تعریف هم بکنه چون سنت رو سوزوندن. شیر مالیدن سر بچه هاست. اقیموا هذین العمودین و اوقدوا هذین المصباحین و خلاکم ذنب. این دو پایه مهم را بردارید. ببخشید این دو پایه مهم را برپا دارید، محکم نگهش دارید. خب شما که روایت ترکت فیکم مستقلین من تمسکتم به ولن تضلوا بعدی ابدا کتاب الله و سنت نبیکم قبول ندارید. زندی قزوینی تو که میگی من این ور رفتم پیداش نکردم. خب ایناش علی اینو میگه، اینو چیکار میکنید؟ علی میگه که رضی الله تعالی عنه که این دو پایه محکم را برپا دارید، این دو نور محکم را، این دو چراغ را برافروزید و دوری کردن شما از این دو بدبختی شماست. دوری کردن از قرآن و سنت. نگفت از ولایت خودم، نگفت هر که به ولایت من ایمان ندارد مؤمن نیست. گفت کسی که از قرآن دور باشد و از سنت دور باشد باعث بدبختیشه. خلاکم ذنب. اینا رو چیکار میکنید؟ علی راست میگوید یا شما؟ و در آخرین سخنان خودش نیامد 12 تا پرده نماشی درست نکرد به نام 12 تا امام که آخرش تو چاه بفرسته. در آخرین سخنان خودش مثل یاران سابق خودش، مثل ابوبکر، مثل عثمان، مثل علی، مثل عمر، هم در زندگیش و هم در خلافتش و هم در غیر خلافتش مردم رو به کتاب و سنت خونده. خب اگر واقعا ولایتی بود، اگر واقعا امامتی بود، چرا در وصیتش ذکر نمیکنه وقت وفاتشه؟ اینجا همه سخنش شرک نورزیدن به خدا، ضایع نکردن سنت پیغمبر، این دو رو چراغ نامیدن، این دو رو دو پایه محکم نامیدن، نه ولایت و امامت. و ادعام نکرده که قرآن دیگری وجود داره، من یه ولایت دیگری دارم. نمیدونم از کسی نگفته که به 12 امام ایمان بیاری، از 12 امام پیروی کنی، بلکه فقط قرآن و سنت را دو نور هدایت میدونه.
نظام کفر با عقیده حنفی و شافعی و مالکی و حنبلی کاری نداره. نه، کار داره، با همه کار داره، لیکن هر چقدر که شما به کتاب و سنت نزدیکتر باشید کار بیشتر داره، برای که اینا یعنی نشانه اولی هن. چون که عقیده ضعیف هستن. درسته یا نه؟ نه، این موضوع به اینطوری که شما فهمیدید نیست، با همه کار داره، لیکن چون سلفی ها هر جایی که استعمار رفته اولین کسانی که بر علیهش وایستادن به خاطر عقیده شونه دیگه. سرآغاز گفتار نام خداست که رحمتگر و مهربان خلق راست. الف لام راه است آغاز کار که رمزی است از جانب کردگار. چنین است آیات یزدان دین که ثبت است اندر کتاب مبین. اینا رو شرح دادیم. بگفتیم قرآن به تازی زبان، بدینسان فصیح و بلیغ و روان. اگرچه کلمه تازی را پانیرانیستای متعصب بیشتر به کار میبرند تا به زبان عربی. عربی یعنی اعراب، یعنی اظهار. تازی این معنی رو نمیرسونه. تازی معنی تاخت و تاز میرسونه. و چطور اینطوری ترجمهش کرده من نمیدونم. از چه زمانی کلمه عربی معنی تازی ترجمه شده نمیدونم. بگفتیم قرآن به عرب زبان نه تازی زبان، ولی خب وزن شعری اینجا اینطوریه. بدینسان فصیح و بلیغ و روان. کجا کلمه تازی، کجا کلمه عرب؟ که بعداً شرح خواهم داد عرب یعنی چی. که شاید بیایید عقلی و هوش، بیابید عقلی و هوش، نیوشید اندرز آن را به گوش. خب اگه قابل فهم اندرزش رو به گوش بگیرید، چرا امام زمان با خودش بردهشه؟ چرا خمینی دجال با تا کلینی دجال ادعا میکنند که این کتاب قابل فهم نیست؟ ترا بهترین ماجراها تمام، بگوییم با وحی قرآن مدام. اگر چند زین پیش هرگز از آن، نبودی تو آگاه اندر جهان. اینکه غافل بودید، آگاه نبودید، معنیش چیه؟ برای که خطاب اول به خود حضرت ختمی مرتبت علیه السلام میایم در شرحش. کدوم کتابه که مثل قرآن انسان رو به نشاط در بیاره، به وجد در بیاره؟ یک بار در نوجوانی هم در مدینه منوره که خداوند از شر روافض حفظش کند، داشتم قرآن میخوندم. مثل هر مسلمانی قرآن با آواز میخوندم. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله فرموده که کسی که قرآن با آواز نخونه از ما نیست. یعنی در روش خوندن قرآن انسان با آواز قرآن بخونه. چطور؟ بسم الله الرحمن الرحیم. میتون این با آوازه. بسم الله الرحمن الرحیم. مثل که شیعیان میخونند، حتی شیعیان عرب. همین چیشو مخالفته. خلاصه داشتم قرآن میخوندم، یه هوی متوجه شدم یه بدو پشت پهلوم نشسته میرقصه.
میراثی یعنی خیلی به وجد اومده. این کتاب چنین صفتی داره. یه بدوی صحرانشین وقتی اونو میشنوه که به زبان خودش نازل شده موجب نشاطش شده و چون این کتاب دارای این مزایاست که خوندنش انسانو اولا سهل القراءه، بطن اندر بطن نیست اونطوری که شیعیان ادعا میکنند که هیچ کسی نفهمدش جز امام موهومشون که هرگز از مادر متولد نشده، و قرائتش هم موجب نشاط روح انسان میشه. کیه که این کتاب بفهمه و موجب نشاطش نگرده؟ چون این کتاب آسمانیه این مزایا رو داره و لذا بهش گفته میشه قرآن خواندنی. اما کلمه عربیاً این دلالت بر این داره که معانی مقصود و اون چیزی که انسان در ذهنش آشکار میکنه. بلکه به قول استادمون علامه آیت الله برقعی مرجع هدایت شده شیعه، نوای امام رضا، موحد بزرگ ایران که خداوند قبرش را پر نور کند و تحریفگران سخنانش را نفرین کند، از قزوینی تا بقیه دروغگویان و کذابان. بلکه عرب و اعراب از یک ماده یا اعراب. اعراب یعنی چی؟ یعنی اعراب یعنی به معنای اظهار معنا، معنی رو بس راحتی اظهار میکنید، به راحتی معنا رو ظاهر میکنه. مقصود از عربی بودن قرآن اینه که مقاصد روشن میکنه و هر کس که به این کتاب نزدیک بشه بدون غرض و مرض، چون غرض آید هنر پوشیده شد، صد حجاب از دل به سوی دیده شد. این غرض ممکنه مذهبی باشه یعنی تعصب، ممکنه فرقه‌ای باشه، ممکنه قومی باشه، صدها مرض ممکنه. اما هر کسی به این کتاب نزدیک بشه، به خصوص اگه به زبان عرب آشنا باشه، لیاقت استفاده این کتاب داره. یاد گرفتن زبان عربی به نظر بنده بر هر مسلمانی واجبه. لذا وقتی ایران آمدم بعد از 20 سال تحصیل در خارج کشور، اولین کاری که شروع کردم ایجاد کلاس عربی بود که فوری جلوش گرفتن. این موضوع توضیح دادم بارها، ولی مقدمه واجبه. چطوری وضو برای نماز واجبه؟ وضو فی ذاته واجب نیست، لیکن به خاطر نماز واجبه. فهمیدن دین بر هر مسلمانی واجبه. ولذا تعلموا العربیة فإنها من الدین، همچنان که قهرمان دوم اسلام امیرالمؤمنین عمر بن خطاب میفرماید عربی را یاد بگیرید که از دینه. و هر کسی که به خصوص اگه عربی هم بدونه، حتی عربی ندونه، مفاهیم کتاب درک میکنه، لیکن نه به اون زیبایی و به روح که خود زبان داره. بلکه مطالب این کتاب خودش طبق فطرته و گویا که از درون انسان حرف میزنه، نه از برون. هیچ کتاب این صفت رو نداره. گویا که اصلا در داخل قلبت نشسته داره با حرف میزنه. ولذا احساسات پاک، عقلهای روشن، عقلهای تابناک زود این کتاب میفهمن.
اما کوردلانی، دجالانی، فریبکارانی مثل خمینی تا کلینی، همه این مذهب منحرف قابل فهمش نمیدونند. بلزا دادنش به یک امام هبروتی که نه پدر داشته و نه مادر که قرآن دزدیده با خودش برده، اصلا اصلش دروغه. و این که به زبان عربی نازل شده، به لغت عربی نازل شده، برای اینه که زبان عرب، لغت عرب از جهت فصاحت، از جهت روانی، از جهت فهمیدن مقصدش و فهماریدن مقاصدش، همه اینا به توسط اعرابه، ظاهر کردن کلمه. مشتقاتی که در زبان عربی وجود داره در هیچ زبانی وجود نداره. انظر جمله بندی، ترکیب و مفردات، از جهت تقدیم و تأخیر، از جهت حذف، ذکر، وصل، فصل، مجاز، کنایه، استعاره و ضرب امثال، بر تمام زبانهای زنده دنیا مزیت و برتری داره. ولذا زبان عربی یک زبان ادبی کامل و بی‌نظیره. در هیچ زبان دنیا این امتیازات جمع نشده. و قرآن کریم از جهت جمال لفظی، از جهت شیرینی، دلنشینی، زیبایی بیان، به اعتبار عربی بودن و شیوایی و فنون بلاغت به حد اعجاز رسیده و مظهر کامل این کتاب زبان عربه، هیچ زبان دیگری نیست. و به تجربه هم رسیده که نکات که در این کتاب هست، ریزکاری هایی که در این کتاب هست که با واسطه عربی بودنش اینطوری ادا کرده نسبت به زبان های دیگه نمیشه به این شکل اداش کرد. هر قدر ترجمه قرآن روان باشه باز به مانند عربی نمیشه. ترجمه معانی رو ترجمه میکنه، روح و ترجمه که نمیتونه بکنه، مفاهیمشو نمیتونه برسونه، همه مفاهیمشو. این جمال مادی قرآنه، اما جمال معنویش که از همه زیباتر، همون هدایت علوم، احکام، استحکام مبانی تشریعی که درش هست، اینا بیشتر مورد اهمیته. ولذا خداوند سرشو، رازشو که در این کتاب گذاشته قالبشو به زبان عربی کرده. قرآنا عربیا لعلکم تعقلون. ما قرآن عربی نازل کردیم تا شاید تعقل کنید. نحن نقص عليك احسن القصص بما اوحينا اليك هذا القرآن وان كنت من قبله لمن الغافلين. ما نیکوترین قصه ها را، بهترین قصه ها را، احسن القصص را برایت میاریم ای محمد علیه الصلاة والسلام. بما اوحینا الیک، تا آنچه که برات وحی کردیم. و با این قرآن اگرچه در قبل از غافلان بودید، یعنی چی؟ یعنی ما با بهترین داستان ها را با وحی کردن این کتاب بر تو میخوانیم، قصه میکنیم و حتما و حقیقتا تو پیش از این
پیش از این کتاب، پیش از دین وحی، از مردم بی اطلاع بودید. خداوند متعال این سوره و داستان یوسف رو به عنوان یک قصه شیرین، به عنوان بهترین داستان ها، به عنوان احسن القصص معرفی میکنه. اگرچه داستان های قرآن، قصه های قرآن به طور کلی بهتر از همه کتب های دنیاست، از چند جهات. اول از جهت اینکه از داستان انبیاء، از داستان افراد نیکوکار و خوشرفتار، از داستان افرادی است که صحیح العملند، از سلاطین نیست، از پهلوانان نیست، از بندوباران نیست، از ثروتمندان بی اعتبار نیست، از داستانهای عشقی شهوت انگیز و هوا و هوس فساق و فجار نیست. این یک مزیت بالاه. دومی که در داستانهای قرآن مقصود تعلیم و تعلم، پند، موعظه، ارشاد، راهنمایی، نه فقط صرف وقت، نه فقط دانستن مطالب بیهوده. سومی که آنچه را که قرآن نقل می کند، برخلاف آنچه که طاحسین و بقیه غرب زدگان و رقاصان استعمار می گویند، این داستان حقیقی طبق واقع بوده. گویندهش خداوند خبیر و بصیره. خیالها و گمانها و حسیات بافندگان نیست، مثل روایت های شیعه نیست، مثل روایت های صوفیان نیست، مثل داستان های لیلا و مجنون نیست، مثل داستان های کلیله و دمنه نیست. ولذا این گونه مزایا به علاوه مزایای دیگری که بسیاریش ذکر شد، بسیارش هم ذکر خواهد شد، که در داستان های قرآن هست، در هیچ کتابی نیامده. لذا فردوسی بزرگ که خدا رحمتش کنه 60,000 شعر در مدح شاهان سرود. به قول پورفیرار با پولهایی که بهش داده شد و بعداً پشیمان شد چون پول رو بستن. کاری به این مطلب ندارم. در اول کتاب یوسف زلیخای خود یه شعر داره عجیبه، به نامشه: نگویم دگر داستان ملوک، دلم سیر شد زاستان ملوک. که آن داستان ها دروغ است پاک، 200 زن نیرزد به یک مشت خاک. دلم گشت سیر و گرفتم ملال، هم از گیو و توس و هم از پور زار زال. به نظم آوریدم بسی داستان، ز افسانه و گفته باستان. ز هر گونه نظم آراستم، بگفتم در او آن که خود خواستم. کنون گر مرا چند روزی بقاست، دیگر نسپرم جز همه راه راست. ز پیغمبران گفت باید سخن، که جز راستیشان نبود بیخ و بن. ز پیغمبران گفت باید سخن، به خاطر هم وزنه شعر، که جز راستیشان نبود بیخ و بن. بیا قصه از قول دادار خوان، که بپذیرد آن مرد بسیار دان. الف لام را تلک آیات را، بخوان تا بدانی حکایات را. حکایات این داستان بس خوش است، سخنهای جان پرور دلکش است. پس بند اول باید خش خونده بشه. حکایات این داستان بس خوش است، سخنهای جان پرور دلکش است. اگه کسی خواست تکمله اینو بخونه، میتونه در داستان یوسف و زلیخای فردوسی اونو ادامه بده.
اگرچه بعضی سخنها در این مورد گفته‌اند. مقصود که خداوند جل جلاله و امن والو این داستان رو احسن القصص نامیده. چرا؟ برای که درش داستان عقاید، اخلاق، اوضاع و احوال، درش تقدیرات الهی به طور عجیبی بیان شده، متمثل شده. برای جوانان امروز که غرق در شهوت ها و مادیات اند از یک طرف و غرق در خرافات تشیع و تصوف هستند از طرف دیگه، این داستان ها باید بسیار مفید باشه. و این کنت من قبله لمن الغافلین. این دلالت داره که اگرچه در گذشته از غافلان بودید. این دلالت بر این میکنه که پیامبر اسلام علیه السلام و علی آله و صحبه الکرام قبل از اینکه این داستان نازل بشه ازش خبر نداشته، ازش بیخبر بوده. صریح قرآن، یعنی قبل از اینکه بهش وحی نازل بشه این داستان نمیدونسته. خب این دلیل روشنیه، دلیل واضحیه بر رد خرافیان و غالیان مدعی تشیع که میگن پیغمبر و امام همه چیز میدونستن. و همچنان این دلیل روشنیه بر رد عیبجویان مسیح پرست با سایر معاندین که میگن که پیامبر اسلام قرآن رو از اهل کتاب و معاصرین دانشمند خود گرفته، بعد با افکار خودش آمیخته، بعد به صورت قرآن اظهار داشته. این چرندیات رو در این تلویزیون ها شما زیاد میشنوید. ولی طبق این آیه شریفه رسول خدا صلی الله علیه و سلم اطلاعی نداشته و با اهل کتاب ارتباطی نداشته و اون چی که در قرآن اومده همان وحی نغز الهیه و رسول اکرم علیه السلام و علی آله و صحبه الکرام از هر جهت پایبند وحی بوده، مقید به وحی. قل این اتبع الا ما یوحی الی، همان من پیرو اون چیزی هستم به من وحی میشه. به اضافه اون چی که در تورات اومده با قرآن تفاوت بسیار داره. قصه های تورات مثل قصه های شیعیانه، مخلوط به اوهامه. اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از اونا میگرفت باید بی تفاوت باشه، در صورتی که اینطوری نیست. قصه های قرآن هیچ خرافات و اوهامی نداره. آقای امیر هدایت شده از تهران. اوایل علیکم السلام. اوایل هدایتم با ذوق خیلی زیاد همه رو دعوت میکردم به خیال اینکه دیگه دلیل نداره که قبول نکنن، چون که انظر ظاهر تیپ امکانات مثل اطرافیانم بودم. گمانم بر این بود که همشون با عشق ذوق ایمان میارن، اما متاسفانه همشون به نحوی دشمنی میکردن، یا با کنایه زدن یا مسخره میکردن. بعده و هدایت دست خداست. پیامبر نتونست عموش رو هدایت کنه، ابو طالب هدایت کنه. من شما وظیفمون دعوته. دکتر دین اسلام در تهران مرده. در تهران نه، در ایران تشیع برای کشتن اسلامه به نام اسلام. من فقط افغانی های تهران رو اکرام میکنم، با اینکه بقیه با تبعیض باهاشون برخورد میکنن. آفرین بر شما. وقتی ماه رمضان افغانی ها روزه میگه منم ذوق میکنم، دلگرم میشم. خدا بهتون خیر بده. تهرانی چند جایی نماز
جمعه هم خونده میشه به اهل سنت در خانه ها البته. که موعود همه ادیان سابقه، همه انبیاء سابقه، عذر میخوام، ادیان کلمه اشتباهیه، شرایع، میفرماد که شخصی میگه خدا خواست و تو خواستی، منو شریک خدا قرار دادی؟ نگو خدا خواست و تو خواستی، بگو برای که کلمه شاء الله و شئت، این کلمه عطف در عربی دلیل اشتراک میکنه، تا این شبهه رو ایجاد میکنه، بگو خدا خواست و بعد از آن اگه تو خواستی. بلکه کلمات بیانگر داخل انسانه و اینجاست که انسان خداوند قرآن اول داخل رو میسازه بعد بیرون خود به خود ساخته میشه، داخل ساخته بشه. ولذا رسول خدا میفرماد که المرء باصغریه، انسان به خاطر دو چیزشه، قلبش و زبانش. اگه این دو چیزش درست میشه اعمالش درست میشه. ببین چه نقطه حساسی رو اینجا انگوش میذاره. انسان اگه قلبش درست میشه زبانش درست میشه، قلب و زبانش درست میشه اعمالش درست میشه. اصغره دو چیز کوچکه، قلب اینقدر هر کسی به اندازه مرشد، زبانم که اینقدر. خب و این خطاب که یا اهل الکتاب این شامل همه امت میشه. یعنی ای امت، من شما رو برحذر میدارم که همون غلو و افراطی رو که اهل کتابش مرتکب شدن، بهش دچار شدن، شما چنین بشید. راجب حضرت عیسی غلو کردن، راجب حضرت مسیح عزیر غلو کردن در یهودیت. ولذا قرآن میفرماد که الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله، آیا وقت اون نرسیده که، سوره حدید آیه 16، که کسانی رو که ایمان آوردن قلبهاشون به ذکر خداوند خاشع بشه و ما نزل من الحق، و اون چرا از حقیقت و حق برشون نازل شده، ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل، و مثل کسانی که بهشون کتاب داده شده سابقا مثل اونها نباشند، غلو نکنند. فطال علیهم الامد، و مدت زمان بر اونها طولانی شد. فقست قلوبهم، دلهاشون قاسی شد، سیاه شد. و کثیر منهم فاسقین، و بسیار از اونها فاسق شدند. لطفا به سوال زیر پاسخ دهید. پاسخ این سوال ها بینندگان شبکه میخواهند. مخصوصا از شما بزرگ. مذهب چیست؟ مذهب برداشته امام یا ائمه از کتاب و سنته. لیکن روز قیامت من شما از مذهب سوال نمیشین، من شما از اسلام سوال میشین. پیروی از یک مذهب نه واجبه و نه حتی سنت. واجب عامی اینه که از عالم سوال کنه، از هر مذهبی باشه، از مذاهب درست نه از مذاهب باطل. زن چگونه میتواند از شوهر ظالم طلاق بگیرد؟ از راه محکمه میتونه زن رو طلاق بده. حکم رنگ سیاه کردن موی سر و ریش جوان چیست؟ اشکالی نداره. خود سیاه یه خورده اختلافه، اما قهوه‌ای پر رنگ، نمیدونم 10 نوع رنگ قهوه‌ای داریم یا رنگای دیگه، اشکالی نداره. آیا جین خان میتواند لشکر نمیدونم این سوال مقصودت چیه، تا لشکر چین خان داشته باشه تا واسه آنها دیگر چین ها را از بدن مشخص. جن خان جین نه بدون یا لشکر جن داشته باشد؟ نه، جن خان غالبا جنی ها از انسان اطاعت نمی کنند مگر اینکه انسان خود شرک بورزه، کفر بورزه، بخصوص به قرآن اهانت کنه. و اما از راه قرآن میشه جنی رو علاج کرد.
آیا ترکیه دولت اسلامی هست یا خیر؟ خود ترکیه میگه که من دولت لایکم، لیکن وضع مسلمان ها الان خیلی بهتر شده از سابق. دولت اسلامی اون دولتی است که احکامش بر مبنای شریعت باشه. اگر کسی خودکشی کنه به طور همیشه که جهنم، بله اگر کسی خودکشی کنه جهنمیه. حیات حق خداونده، انسان حق نداره این حیات رو بگیرنه، چه از خودش چه از دیگران. ناسوار سیگار وضو رو باطل میکنه؟ نه خیر، وضو رو باطل نمیکنه لیکن دین رو باطل میکنه، بی معنا که گناهه. آیا دشنام سخن قوی گفتن روزه رو باطل میکنه؟ نه خیر، ولی اجرش رو کم میکنه. سوال این است که در خانه نماز رو با جماعت بخونیم یا هر طریق باشد مسجد براییم؟ نه، مسجد بروید، مگه اینکه شما مطمئن شدی 100% که امام مسجد پشت سرش نماز درست نیست. اگر در یکی از نمازها خواب افتادیم و نماز رو قضا نیت کرده بخوانیم؟ نه، اگر خواب افتادید یعنی نماز نرفتید، قضا بخونید. خداوند متعال این سوره و داستان یوسف رو به عنوان یک قصه شیرین، به عنوان بهترین داستان ها، به عنوان احسن القصص معرفی میکنه. اگرچه داستان های قرآن، قصه های قرآن به طور کلی بهتر از همه کتب های دنیاست، از چند جهات. اول از جهت اینکه از داستان انبیاء، از داستان افراد نیکوکار و خوشرفتار، از داستان افرادی است که صحیح العملند، از سلاطین نیست، از پهلوانان نیست، از بندوباران نیست، از ثروتمندان بی اعتبار نیست، از داستانهای عشقی شهوت انگیز و هوا و هوس فساق و فجار نیست. این یک مزیت بالاه. این که فلان کشیش اینو نمیفهمه مشکل خودشه، برای که اونها در افراد کردن در مسیح پرستی. داستان قرآنی که از این کشیش ها میگفت داستان شهوت انگیزه. کشیش هایی که 200 میلیون دلار دستگاه پاپ خرج کرده برای دادگاه هاشون به خاطر بچه بازی، که داستانه قرآن میگن که شهوت برانگیزه. در داستانهای قرآن مقصود تعلیم و تعلم، پند، موعظه، ارشاد، راهنمایی، نه فقط صرف وقت، نه فقط دانستن مطالب بیهوده. آنچه را که قرآن نقل می کند برخلاف آنچه که تا حسین و بقیه غرب زدگان و رقاصان استعمار می گویند، این داستان حقیقی طبق واقع بوده. خداوند خبیر و بصیره، خیالها و گمانها و حسیات بافندگان نیست، مثل روایت های شیعه نیست، مثل روایت های صوفیان نیست، مثل داستان های لیلا و مجنون نیست، مثل داستان های کلیله و دمنه نیست. ولذا این گونه مزایا به علاوه مزایای دیگری که بسیاریش ذکر شد، بسیارش هم ذکر خواهد شد، که در داستان‌های قرآن هست، در هیچ کتابی نیامده.
ولذا برای اصلاح جامعه هیچ کتابی بهتر از قرآن نیست. در این کتاب، در این داستان، ذکر پیغمبران اومده علیهم السلام، ذکر پیغمبرزادگان اومده، ذکر فرشتگان، آدمیان، چارپایان، پرندگان، روش پادشاهان، آداب بندگان، احوال زندانیان، فضل عالمان، نقص جاهلان، مکر زنان مکار، حسد حسودان، شیفتگی عاشقان، عفت جوان مردان و ناله مهنت زدگان اومده درش علم توحید و فقه و علم تعبیر خوابها، علم فراست، علم سیاست، علم قیاست، معاشرت، تدبیر معیشت، همه اینها که قصه نیکویی است، از خوی نیکو، از روی نیکو. و این کنت من قبله لمن الغافلین. این دلالت داره که اگرچه در گذشته از غافلان بودید. این دلالت بر این میکنه که پیامبر اسلام علیه السلام و علی آله و صحبه الکرام قبل از اینکه این داستان نازل بشه ازش خبر نداشته، ازش بیخبر بوده. به صریح قرآن، یعنی قبل از اینکه بهش وحی نازل بشه این داستان نمیدونسته. خب این دلیل روشنیه، دلیل واضحیه بر رد خرافیان و غالیان مدعی تشیع که میگن پیغمبر و امام همه چیز میدونستن. و همچنان این دلیل روشنیه بر رد عیبجویان مسیح پرست با سایر معاندین که میگن که پیامبر اسلام قرآن رو از اهل کتاب و معاصرین دانشمند خود گرفته، بعد با افکار خودش آمیخته، بعد به صورت قرآن اظهار داشته. این چرندیات رو در این تلویزیون شما زیاد میشنوید. ولی طبق این آیه شریفه رسول خدا صلی الله علیه و سلم اطلاعی نداشته و با اهل کتاب ارتباطی نداشته و اون چی که در قرآن آمده همان وحی نغز الهیه و رسول اکرم علیه السلام و علی آله و صحبه الکرام از هر جهت پایبند وحی بوده، مقید به وحی. قل این اتبع الا ما یوحی الی، همان من پیرو اون چیزی هستم به من وحی میشه. معلم و مربی طفل باید در پرورش فرزند، در تربیت کودک سعی کنه که او را، کودک و بخصوص که خیلی جستجوگر، متوجه افکار بلند بکنه. افکار بلندی که در مغز طفل به وجود میاد نسبت به عمرش، این افکار رو تقویت کنه، همش تشویقش کنه. بهترین وسیله ترقی افکار و مقاصد بلنده. ولذا رسول اکرم صلی الله علیه و آله و صحبه میفرمایند که ان الله یحب معالی الامور و یکره سفاسفها. خداوند امور بزرگ دوست داره، از چیزای کوچک حقیر بدش میاد. شاعر زبردست ایران هم میگه که همت بلند دار که مردان روزگار از همت بلند به جایی رسیدن.
همت بلند دار که مردان روزگار از همت بلند به جایی رسیدند. این بلند همتی رو انسان باید در فرزندان بکاره. برای کسی که فکر بلند داشته باشه، بلند پرواز باشه، هدف عالی داره، چون این شخصی به مقامات بلند میرسه. غالباً علت عقب ماندگی و بی توفیقی و شکست اکثر مردم به خاطر کوته نظریه، به خاطر کوته فکریه و مذهب ضاله مدعیان تشیع این کوته فکری رو و این کوته نظری رو به حد اکثر رسونده. ولذا نگاه کنید پیروانشون به چه بدبختی گرفتارن. حضرت یعقوب علیه ولا نبینا الصلاة والسلام وقتی که خواب فرزند دلبند خودشو میشنوه، متوجه میشه که فکر بلندی، معنویت بزرگی در مغز این کودک زیبای خوش اندام و شکل لب دور میزنه که چون این خوابی دیده و لذا باید اونو تقویت کنه، باید اونو امیدوار بسازه و لذا فوری اونو به چند نکته متوجه میکنه. یشتبیک ربک. اولین گام اینه که فرزندشو بزرگ پرست نمیکنه. نمیگه من پیغمبرم، من ولایت تکوینی دارم مثل امام تراشان زال و مزل از خمینی تا کلینی. اولین گامش اینه که فکر طفل معصوم و بیگناه و متوجه پروردگارش میکنه که در هر قدمی، در هر کاری، در هر تصمیمی اساس پیشرفت و ترقی توکل و اعتماد بر خداوند یکتاست و بس. توکل باید بر خدا باشه، اعتماد باید بر خدا باشه فقط، نه بر مرده ها، نه بر قبرها. بوتی به نام امام زمان تراشیده اند و ملت ما را بدان فریفته اند و بر سر ملت ما کلاه گذاشته اند و با نصوص دینی و تاریخی بازی کرده اند و بدین کلاهگذاری جیبشون را خالی کرده اند، دینشان را ویران کرده اند، کشورشان را ویران کرده اند. بدین خاطر چند روزی است که در بررسی این بت بزرگ، لطفاً موضوع رو روی ایر بگذارید، اتاق فرمان، موضوع برنامه رو که چطور امام تراشان با بازی های امام تراشی خود مدت زمانی گذشت و همچنان برای پیدا کردن امامی واجب الطاعه که ازش همگی پیروی کنند و اینکه کی ظهور میکنه و چطوری پیروز میشه، در تخبط بودن، در سرگردانی بودن
ابتدای این دروغ سازی ها بود، ابتدای این بزرگترین توطئه تاریخ اسلام بود بعد از امامت. ولذا برای صدها نفر ادعای امام زمانی شد، برای صدها نفر، همونهایی که بعدها 30 تا شاهنامه نوشتند، همونها بودند که امامت رو تراشیدند. بعد از اینکه صدها امام زمان تراشیدند و برای هر کدوم هم ادعای ظهور کردند، چند سال بعد ظهور میکنه، 50 سال، 30 سال، اون نسل که مرد و این ظهور نکرد، دروغهای خودشون را به خداوند نسبت دادن. مثل همه اهل زلالت، به جای اینکه تزهای سیاسیشون رو که برای مردم ساخته بودن، برای بسیج کردن مردم، برای فریب دادن مردم، با قرآن و با حق و حقیقت مقایسه کنند، دروغی دیگر می ساختند که نه آقا خداوند براش تغییر رای داده، بدا حاصل شده. یکی از این امام تراشان، از این توطئه‌گران، محمد نعمانیه که از امام محمد باقر نقل میکنه، یعنی به امام محمد باقر دروغ میبنده. یا ثابت ان الله وقت هذا الامر سنة 70 فلما قتل الحسين اشتد غضب الله فاخره الى 40. ای ثابت، خداوند برای ظهور این کار سال 70 مقرر کرده بود، ولی وقتی که حسین رضی الله تعالی عنه کشته شد، خداوند غضبش بیشتر شد، 40 سال دیگه اون عقب انداخت. و وقتی که ما برای شما این سر رو کشف کردیم و شما هم اون رو پیش خود نگه نداشتی، امام کشف میکنه دیگه هم میخوان نگه دارن، و شما هم اون سر رو کشف کردید، دیگه خداوند عصبانی شد برای این امر وقتی تعیین نکرد. بعد این آیه رو چطوری تحریف کنن؟ و یمحو الله ما یشاء و یثبت، خداوند هر چی بخواد محو میکنه، هر چی بخواد ثابت میکنه. آیات راجع به نسخ میارن اینجا به این امام منسوخ، این امام ساختگی و جعلی. اینا بازی با قرآنه، مثل همه باطنیه، مثل همه فرق ضاله، از فرقه ضاله اثناعشری گرفته تا بقیه فرقه های ضاله که قربانیان باطنیه و فراماسورهای زمان بودند و هستند. و در نزد کسی که چنین خبری را جعل کرده، افترا بر خداوند زده و این خبر رو هم به شخصی پاک نسبت داده که کسی جرأت اسم گرفتنش نداشته باشه، شخصی مثل امام محمد باقر رحمه الله. در چنین روایتی خداوند خودش متحیره، نمیدونه چیکار بکنه، چطوری مهدی رو بیرون بیاره. آیا با هیچ پیغمبر این کار شده؟ آیا خداوند نعوذ بالله خاکم بدهن راجب گزینش هیچ پیغمبری یا مبعوث نمودنش همچنین تحیری درش رخ داده در کل تاریخ بشر که راجب امام مجعولی که مردم ساخته‌اند و ایرانگران دینی ساخته‌اند چنین تحیری داشته باشه، چنین سرگردانی داشته باشه؟ و این خدایی که چنین مهدی ساخته، هر موقع که بخواد مهدی بیاد بیرون دوباره شکست میخوره، عقبش میندازه. بدون شک خداوند جل جلاله و عم نواله برتر از این اکاذیبه و این اکاذیب، این افتراها هیچ تفاوتی با افتراهایی که اربابان اینها
در مسیح پرستی و عزیر پرستی، در صلیبیت و صهیونیسم زدن و درست کردن نداره، هیچ تفاوتی با اون نداره، بلکه نقشه همون نقشه، ویرانگری همون ویرانگری است، دروغ همان دروغه، ضلالت و کفر هم همانه. و میدونید که قربانیان این اندیشه ها مدعیند که امامت مسلمین، رهبری مسلمین، خلافت مسلمین جز با نص منصوص از طرف خداوند نمیشه و اونهایی که امامت و همینهایی که این امامت ساختن اونو محدود کردن به آل بیت رسول. لیکن در این میدان، در این بازار، در این پتروشیمی گیج و سرگردان موندن که چیکار بکنن و چون این عقیده ای که واضح نباشه، ملغمه ای از سرگردانی ها و حیرت باشه، میدان مهمی است برای دنیا طلبان. برای زندیق هایی که هر کدوم ادعا کنه که باب اون امامه، نماینده اون امامه، چه نمایندهش ولی فقیه باشه، چه خمینی باشه، چه کلینی باشه، چه زمان شاه اسماعیل صفوی باشه، همه زندیق ها در تاریخ مجال پیدا کردند که از چنین خود ساخته ای برای فریفتن عوام، برای رسیدن به قدرت و شهوت و دنیا ازش سوء استفاده بکنن و هدف هم از جعل امامت، از جعل این توطئه بزرگ، از جعل امام زمان، بزرگترین دروغ تاریخ اسلام یا منتسب به اسلام، هم همین بوده: قدرت، شهوت، دنیا، فقط همین. و الا در قرآن ازش اثری می بود. برای که به نام چنین امام موهومی که خود تراشیده اند، چنین خدای موهومی که خود جعل کرده اند، مال مردم رو بخورند. و لذا میبینیم که در ابتدای امام سازی، امام تراشی، در یک وقت تعداد امام ها بیشتر از چند نفر بود و بابهاشون هم زیاد و زیادتر میشود. و چون اکثر اینهایی که ادعای امامت میکردند یا ادعای نیابت میکردند از طرف خلیفه های وقت، قدرت وقت، حاکمان وقت مورد پیگرد قانونی قرار میگرفتند، اونا ناچار بودند که دعوای امامت را سری به شکلی باطنیگری بین عوام و بین فریبکاران و فریب خوردگان منتقل کنند. و در چنین جوی که همه چیز زیرزمینی باشه، هر کسی میتونه، هر چلاقی میتونه ادعای حورالعینی بکنه، هر کسی میتونه ادعای بابیت بکنه. اثناعشریه ضاله اینطوری درست شد، اسماعیلیه ضاله اینطوری درست شد، درزیه ضاله اینطوری درست شد، بابیه ضاله اینطوری درست شد، بهاییه ضاله اینطوری درست شد و هکذا. هر کسی که هر چه میتونست ادعا میکرد و اونها را به آل بیت نسبت میداد و در
جو سری و کتمان تحقیق و تحقق ممکن نیست. ولذا مذاهبی ها که به خود نسبت دادن هم همچنان ناقص موند. امروز بعد از 1400 سال میبینیم که هنوز یک کتاب سری، یک کتاب صحیح ندارن. چرا؟ بلکه کتاب صحیح مشتشون رو باز میکنه. اینها باندهان، هر مرجعی یک بانده و مقلدانش قربانیان اونن، اگرچه به اسم آل بیت باشن. مگر مسیح پرستان به اسم برتر از آل بیت نیستند؟ حضرت مسیح علیه السلام پیغمبر اولوالعزم از هر آل بیتی بالاتر و برتره. هر مجموعی، هر باندی که در چنین جو سری و زیرزمینی که در گرد یک امام میگشت، مردم را دعوت به بیعت او میکرد و میگفت که فلانی زنده در کوه، در فلان جای، در چاه، در سرداب، بالاخره یه جای میتراشیدن. دولت رو در دست خواهد گرفت و زمین رو پر از عدل و داد خواهد کرد و دولت ولایت را، دولت عدل الهی رو تشکیل خواهد داد. با این وعده های سرخرمن هزاران سال مثل خنجری بر قلب مسلمانان زیستند. اگر چون این امام موهومی که به زور اونو امام کرده بودن کشته میشد یا اونو با کشتن میدادن، نمیتونستند شکست رو بپذیرن. ولذا به آرزوها و وعده های الکی مردم رو سرگرم میکردن. و به جای اینکه بازگردن به قرآن، دوباره هدایت بشن، یه دروغ جدید می ساختن. ادعا می کردن که امامشون، امامی که کشته شده، نه خیرا کشته نشده، نه مرده، بلکه غیبت کرده، دوباره باز می گرده و زمین رو پر از عدل و داد میکنه، همچنان که پر از ظلم شده. آخرین مدعایشون را، آخرین بتشان را، اسمش را مهدی موعود، صاحب الزمان، و ده ها و صدها اسم براش تراشیدن، نام نهادن. در صورتی که بعد از هر کسی که فوت میکرد براش نائبانی تراشیدن، امام زمانی تراشیدن. وقتی که سبعیه، کارگزاران صهیونیست اون زمان، شکست خوردگان کنیسه، در لباس دوستی علی و اسلام راستین ظهور کردند و میخواستند همان تجربه شومی را که در مسیحیت، در اسلام حضرت مسیح علیه السلام نموده بودند، در اسلام تکرار کنند. پولس وقتی که حضرت مسیح زنده بود باش دشمنی کرد. وقتی که حضرت مسیح فوت کرد آسمان رفت، به قول ما و به قول مسیحیان فوت کرد. چنان در بارش غلو کرد که ادعا میکرد که من اونو خواب دیدم و من چنان گفته و خلاصه یک مسیحی دو آتشه شد و دعوتش را ویران کرد با غلو و با افراط. و همین دعوت را، همین باندها، همین ویرانگران، همین فراماسورها، همین باطنی گرایان که امروز رافضیان، امام تراشان، فرزندان صالح اونها هستند و قربانیان افکار اونها هستند، وقتی که علی ابن ابی طالب رضی الله تعالی عنه
زنده بود، دربارش اندکی غلو کردند. علی اونها رو محاکمه کرد و کسانی را که جرم افراطگرایی، یعنی همین قول خمینی امروز میگه، خامنه ای میگه، مراجع مدعی تشیع میگن، این قول براشون ثابت شده بود، اونها را قصاص کرد. خود ابن سبع ملعون آدم زرنگی بود، روباهی بود، یه روباهی مثل خمینی. این قول برش ثابت نشد و در محکمه مسلمانان چیزی که ثابت نشه نمیشه روش با حدس و ظن حکم صادر کرد. برعکس کاری را که مدعیان تشیع امروز در ایران انجام میدهند. خود علی اونو رضی الله تعالی عنه خاخام ابن سبع را تبعید کرد به مدائن، همین جایی که الان شاگردان همون ابن سبع چه در لباس مسیحیت چه در لباس تشیع برش حاکمند و دریای خون جاری کردند در این چند سال اخیر و اینها هم با هم دیگه میکرند. ابن سبع ادعا کرد که وقتی که خبر قتل یا شهادت امیر المؤمنین علی رضی الله تعالی عنه بهش رسید در مدائن، کسی که این خبر رو آورد گفت که تو دروغ میگی. ببین الان دیگه اومده در لباس دوستی، تو دروغ میگی. اگه سرش در داخل 70 حله باشه و پیش ما بیارید و 70 تا شاهد عدل هم همراهش باشه، ما باز هم میگوییم که نمرده و کشته نمیشه تا اینکه زمین رو پر از عدل و داد بکنه. بشنوید، پس این افراطگرایی تازه نیست، تازگیش در مساحت قدرتشونه، در فریبکاری شدیدشون بین مسلمان هاست، اونم در لفافه تشیع. این موضوع رو نوبختی شیعی در کتاب فرق الشیعه نقل میکنه، صفحه 23. بعدش هم مدعیان تشیع دیگری به نام کیسانیه که معتقد بودند که امام منصوص محمد بن حنفیه بعد از علی حسن حسین نیستن. محمد بن حنفیه وقتی که محمد بن حنفیه فوت کرد گفتن نه آقا نمرده، کشته هم نشده، باز میگرده به زمین، برای که اون مهدی منتظره، امام زمانه. امام زمان امکان نداره بمیره، لیکن غیبت کرده و باز میگرده. بعضی ها گمان کردند که شیطان چطور انسانها را فریب میده، که در کوه رضوا رفته بین مکه و مدینه و اونجا آهوها پهلوش هستند، از آهوها غذا میخوره، شیر میخوره، در طرف راستش یک شیره، طرف چپش هم یک شیره، ازش نگهبانی میکنن. وقتی که دوباره ظهور بکنه زمین رو پر از عدل داد میکنه. این هم فرق الشیعه نوبختی صفحه 29 اینو میاره. سومین ادعا در مورد محمد بن عبدالله بن حسن بن حسنه. بعد از اینکه جعفر بن محمد صادق که او صادق است و مدعیان و پیرویش کاذب،
بعد از اینکه فوت کرد بعضی از باندهایی که گردش را گرفته بودند و همین باندها باعث شده که کسروی و نویسندگان دیگری از شیعه که از تشیع خارج شدند خود امام جعفر صادق رو متهم بکنند که اگر خودش باطنی نمی بود چطوری اینها دور برش بودند. لیکن علمای اهل سنت، بزرگان اهل سنت، ائمه اهل سنت خود امام جعفر صادق رو تبرئه میکنند و حق هم با اینهاست. وقتی که فوت کرد بعضی از پیروانش، بعضی از باندهایی که در اطرافش بودند ادعا کردند که امام بعد از او محمد بن عبدالله ابن حسن ابن علی ابن ابی طالب رضی الله تعالی عنه و وقتی که در مدینه کشته شد اونهایی که میپنداشتند که اون امامه گفتن اون مهدی منتظره، امام زمانه، اون نمیمیره و کشته هم نمیشه. الان هم در فرستادنش تو کوه، در کوههای علمیه بین مکه و نجد. اون موقع سرداب هنوز درست نشده، دامغان درست شده بود، پنهان شده بود. دامغان در زمان زرتشتیان ایران و چمکران هم که تازگی ها ماشاءالله درست شده، اون موقع نبود، خبری نبود ازش. خلاصه قنات بازی اون موقع نبود. و این آقا محمد بن عبدالله هم باز میگرده، محمد بن عبدالله بن حسن و دوباره زمین و همچنان که پر از ظلمه پر از عدل میکنه. و چون این محمد بن عبدالله همون کسی است که بنا به اینها که پیامبر خدا صلی الله علیه و آله فرموده یواطئ اسمه اسمی و اسم ابیه اسم ابی، اسمش به اسم من و اسم پدرش به اسم پدرم خواهد بود. این هم فرق شیعه نوبختی صفحه 62 نقل میکنه. بعضی ها گفتند که امام زمان ببین امام تراشی رو، دروغ بازی رو که خود جعفر ابن محمده بعد از اینکه جعفر ابن محمد فوت کرد بعضی از باندهای اطرافش گفتند که او مهدیه و بهش نسبت دادند که گفته بود، دروغ البته، اگر کله ام را دیدید که از کوه میافتد تصدیقم نکنید، اون کله من نیست، من همون امام زمانم. اگر خبری به شما رسید که من مریض شدم یا من کشته شدم یا مرا کفن و دفن کردن تصدیق نکنید، من صاحب اون شمشیرم. هنوز بمب اتم درست نشده. فرق شیعه نوبختی شیعی صفحه 67. دوباره پنجمین امام زمان غیر از امامت ها، هنوز امامت اثناعشر نرسیده، اسماعیل ابن جعفر صادق. کسانی که از همین باندهایی که دوربر امام جعفر صادق بودند و فکر میکردند که امام بعد از او فرزندش اسماعیل ابن جعفره، وقتی دیدند که اسماعیل در حیات پدرش فوت کرد، بعد از اینکه پدرش اونو امام کرد او فوت کرد، گفتند که امام که دروغ نمیگه. امام دروغ نمیگه.
وقتی یک کودک بفهمه که خیری جز از طرف پروردگار بهش نمیرسه، هر خیری هست از طرف پروردگاره، بزرگترین درهای خوشبختی براش باز شده، برای که اصل خوشبختی با خداونده. چنین فکری، چنین توحیدی تمام حرکات او رو، طفلو، از انحراف باز میداره، حفظش میکنه، همه مشکلات رو براش آسان میکنه. در واقع یک چشمه سرشاری از معنویات و اخلاق و اعمال نیک در دل طفل وارد میشه که روز به روز ببینید مثل یک غنچه باز میشه، در رفتار فکر، در رفتار طفل تأثیر میذاره. اینجاست که حضرت یعقوب علیه و نبینا السلام طفلش رو امیدوار میکنه، امید به پروردگار براش میسازه که به خدا امیدوار باش، خدا تو رو برمیگزینه. یعنی مقام نبوت در انتظار توست ای یوسف. نمیبردش سر قبر بزرگان، نمیبردش سر نوغانی ها و سینه زنی ها و بقیه پستی ها و رذالت هایی که امروز به نام دین در لباس تشیع خصوصا و در لباس تصوف بعضا به خورد مردم داده میشه. اولین گام تربیتی حضرت یعقوب با فرزند دلبندش خداشناسی است. پس از توحید و خداشناسی انسان باید در فکر و اندیشه طفل علم دوستی رو بپرورانه، بلکه دانش و علم بالاترین نعمت بعد از توحید، نه خرافات، نه موهومات، نه امامزاده پرستی. بعضیا تعویل الاحادیث برخلاف جمهور که اونو تعبیر خواب ذکر کردن، میگن که نه، این احادیث جمع احدوثه، این قرآن حمال الوجوهه، هر کسی به اندازه علم خودش ازش میفهمه، لیکن همه فهمها در یک راست، متناقض نیست، متضاد نیست. رفته غیبت صغرا، 3 ساله بچه چه نیاز به خوراک نداره، شیر نداره، قنداق نداره، پوشاک نداره. نه امام، نه. در این مدت که غیبت کرده، مدت 72 سال، ببین چطوری شیعیان محترم با دینتون چطوری بازی کردن، با اسلامتون چطوری بازی کردن تا شما را به دریای شرک غوطه‌ور کردن، به دریای خرافات غوطه‌ور کردن. اینا رو بشناسید. اینا کار 1 سال و 2 سال و 1 قرن و 2 قرن نیست، توطئه‌های ننگین قرون متمادیه. و به مدت 72 سال این بچه قنداقی خسرو مجوش که امام زمانش کردن، مخفیانه با نوابشون دیدار میکرده، بعدم رفته تو غیبت کبرا دوباره باز میگرده و دنیا رو پر از ادروداد میکنه. این آخرین افسانه ای بود که
مشرکان امام تراش، توطئه‌گران بزرگ، باطنیه های خبیث اونو تراشیده بودن. و وقتی که بعد از 1160 سال تقریبا گذشت و فرهنگ امام زمانی در این مدت همیشه در انتظار بود و خودش آماده میکرد که اگه پرنده سرداب بیاد بیرون اینا همراهش بشن، همیشه میرفتن سر سرداب با اسبهاشون که آقا ظهور کن، آقا ظهور کن. شیطان هم چطوری با مردم بازی میکنه و به زعمشون چون این امامی شیعیان رو نصرت میده، حقوقشون رو میگیره و با این در فرهنگ این امام زمان که اسمش رو مهدی موعود گذاشتن، تمام کینه های تاریخی ضد مسلمانان را در این امام زمان خلاصه کردند، به اینکه همه دشمنان شیعه را از بین میبره، بلکه حتی کسانی را که در قبرها بودند مرده‌اند قرنهاست اونها را زنده میکنه و از همه دشمنانش انتقام میگیره. دولتی هم که تشکیل میده مخصوص پیروانشه، مخصوص امامیه هست و بقیه فرقه ها، بقیه امت هیچ جایی درش نداره. اونها هم جز خونریزی کاری ندارن، همه مخالفانشون رو میکشن. حتی شیعیانی را که در کشتن تردد به خرج میدن اونها را میکشن. مهدی دستور میده که همه شیعه ها که فقط تردد کردن در کشتن بقیه مسلمانان قتل عام بشن، تا اینکه پیروان خالص و محض حضرت امام که بزرگترین خونریزای جهان هستند اون موقع بمونند و بدون رحمت و شفقت دست به شمشیر ببرند. این تفکر انسانی است. در میان جانوران چون تفکری نیست. این همه خونریزی، دریای خون، اونم مخصوص مسلمان ها. از اونجایی که این توطئه های آخوندی، این تفکر امام زمانی یکی از خطرناکترین و وحشیترین و خونریزترین و مشرکترین عقیده است که امروز در میان مسلمانان و به اسم اسلام و به اسم اهل بیت دولت داره و به اسلام نسبت داره و بلکه با کمال تأسف عقیده همه شیعیان شده، چون این توطئه بزرگی، چون این جنایتکار بزرگی، چون این ویرانگر بزرگی جای تشیع را گرفته و شب و روز اینها سینه میزنند، نوحه میخونند برای ظهور چنین خونریزی. باید در این مورد و در این ماه شعبان از نقشه های این امام زمان قضایی که پیران نمیپرند و مریدان میپرانند پرده برداریم. آیا شایسته نیست که این رازهای مدفون
این توطئه های مدفون در کتبشون، این پروتکل های باطنیگری در لباس رافضیگری از لابلای کتبشون بیرون بیاره، آورده بشه و در ملأ عام به مردم، به مسلمانان گفته بشه تا شاید آنچه از نقشه های خطرناکی که در پیش هستند به تأخیر بیفته. اینها در نقش چینی همچنان که عرض کردم در نقشه های 50 سالشون و در نقشه های بعد از 50 سالشون که برکت امام زمانشون بوش بیشتر از اون بهش رسیدن، این حرف ها را الان ظاهر میکنند و هدفشون نابودی همه امت مسلمانه، نابودی همه منصفانه، اون هم در منطقه اسلامی. معنی را که به امام زمان دادند، محتوایی را که در فرهنگ امام زمان ساختند، نابودی مسلمانانه. آیا شما ای مسلمان، ای شیعه بخصوص، حق ندارید که بعد از 500 سال از ویرانی ایران که به دست این جنایتکاران افتاده، به دست این مشرکان، به دست این باطنیان، حق ندارید که حقیقت را بشناسید؟ حق ندارید که بتی را که براتون درست کرده‌اند بدونید که هیچ شبیهی در تاریخ، در اجرام، در خیانت، در کشتن، در ویرانگری هیچ شبیهی نداره؟ اینا رو نمیدونید شما؟ قطعا نمیدونید. ولی اینها رو به امید خدا ما سعی میکنیم که در این جلسات براتون روشن کنیم. بگو ای پیامبر بر آن کافران که همواره باشند از منکران، هر آنچه بیاید ز دست شما نمایید معصیتی و خطا، که ما نیز مشغول طاعات خویش بباشیم و گیریم این راه پیش. شما پس بمانید در انتظار که بینید فرجام و پایان کار، که ما نیز هستیم خود منتظر ببینیم این پاداش خود را دیگر. انتظاری که خداوند در قرآن وعده داده امام منتظر شیعیان نیست، بلکه قیامته. و قل للذین لا یؤمنون، بگو با آنان که ایمان نمیارند، یعنی کافران، و من باب اولا که شاملش مشرکان هم میشه، شامل قبر پرستان هم میشه، شامل امام پرستان هم میشه، شامل پیغمبر پرستان هم میشه. اعملو، جایی که شما تمکن دارید، در مقامی که هستید، در جای خود که هستید، عمل کنید. ما هم عمل میکنیم. یعنی چی؟ یعنی عمل انسان، عمل کرد انسان مقامشو در پیش خداوند مشخص میکنه. اگه بخواهید بدونید که مقامت پیش خداوند چیه، اعمال خودتو نگاه کن. هر انسانی یک موقعیتی داره پیش خداوند و عمل کردهاش، اعمال روزمرهش مجسمه این موقعیت شه، گویای این موقعیت شه. مؤمن موحد، نه مؤمن مشرک قبر پرست، همه اعمالش دلالت بر ایمانش میکنه، تأکید بر ایمانشه.
استقامتش، پاکدامنیش، اخلاصش، امانتداریش، محبتش به خیر، فداکاریش، بذل و بخششش، همه اینها مقامش رو پیش خداوند مشخص میکنه، موقعیتش رو پیش خداوند مشخص میکنه. این حالتشه. اولین کسی که این توطئه ویرانگر را در داخل اسلام با لباس اسلام، با عبای اسلام، با نام اسلام ریخت، خاخامی بود به نام، به این صورت موجودش البته، به نام عبدالله ابن سبع، مشهور به ابن سودا، و او اولین کسی است که در میان مسلمین این شایعه رو ایجاد کرد که رهبری مسلمانان، خلافت مسلمانان، امامت مسلمانان باید وصیت از طرف پیامبر باشه، همچنان که در دین سابق خودش که قبلا خودش یهودی بود و اومد تظاهر به اسلام کرد، گفته بود که در اونجا هم همین ادعا را مطرح کرده بود که وصایت در دین بنی اسرائیل حکومت از آن آل هارون و بس. اونجا چون طرفی نبست و نتیجه ای نگرفت، اومد اینجا که همان بازی ملک شاول، خاخام شاول یا پولس که تظاهر به مسیحیت کرد، با وجودی که یکی از دشمنترین افراد حضرت مسیح بود، در اومد و با تظاهر به مسیحیت و غلو درباره حضرت مسیح علیه السلام دین مسیح را به کلی عوض کرد. و اینجا اومد که اینجا هم نقشه بر این بود که با وحی محمدی، با شرع محمدی علیه السلام همون بازی صورت بگیرد و لذا مدعی شد که انتخاب مسلمانان کاری نادرسته. این که مسلمانان بر اساس شورا حکومت را زمینی بدانند و از میان خود شخصی را برای حکومت خود برگزینند، کاریست نادرست. حکومت وصایته و هر کسی اومد خلافت مسلمانان، امامت مسلمانان، پیشوایی مسلمانان را به عهده بگیره به غیر از وصی، باید ازش تبری جست و باید او را تکفیر کرد. اتفاقا کتب امام تراشان به این موضوع خیلی صریح و روشن اعتراف کرده و از اون جمله کشی که از کتب رجال امامیه هست، صفحه 108-109، قمی در مقالات و الفرق صفحه 20، نوبختی فرق و شیعه صفحه 22 و چندین مطلب منبع دیگه
میگن که اولین کسی که قائل به امامت منصوص به علی شد علیه السلام و براعت از دشمنانش نمود، به قول ایشون البته دشمنی نداشت، دشمنانش همینها بودند که اندیشه ها رو ساختن و اونها رو تکفیر کرد. همین عبدالله ابن سبع یمنی مشهور به ابن سودا بود. که شبه سازان و شهوت پرستان پیروان خود را کر و کور و لال می کنند و البته خودش پیروان مقصرند در درجه اول، بلکه انسان نباید جز از خدا از کسی دیگه پیروی کنه. جز از خدا که پیامبر میفرسته برای پیروی، نه امام. هر چی راجع به امامت گفتن دروغه، دروغ محض، دروغ محض، دروغ کامل. من حاضرم به امید خداوند با این دروغگویان مباهله کنم، البته بعد از بحث و بررسی و نقاش، اونم در مقابل ملت، در مقابل مردم علنا. بعد از اینکه تمام این بحث ها صورت بگیره حاضرم باشم مباهله بکنم. ولی اینها کجا و مباهله کجا؟ 2-3 روزه با از برقعی میگیم در رفتن. همش هم و غمش اینه که بگه آقا عمر یهودی بوده، نمیدونم شرابخوار بوده، میگسار بوده. یهودی و میگسار میاد توحید منتشر میکنه، اسلام منتشر میکنه، کشورها رو فتح میکنه، آتشکده فارس رو خاموش میکنه. ای مجوسیان، مجوسیان ولایت، مجوس یعنی نیرنگ باز، یعنی ساحر، ماجیک. ای کذابان، چرا رو در رو و نمیستید بگی آقا ما انتقام آتشکده خودمون را میگیریم؟ چرا اینجوری حرف نمیزنید مثل اون گنداوند و ابو جهل برنامه جاوید و دیگران؟ چرا در لفافه دین مردم را میفریبید، اونم در عبای اهل بیت؟ خب پس برای شیعیان منصف و ارجمندمان همان فرار اینها در این 3 روز کافی است، 1، و جواب ندادنشون 2. این اتمام حجت دیگه. الان فردا برن خانواده‌شو شکنجه بکنن، دامادش که بر علیهش بود بیارن، اینا همش بازیه. بیاین جواب بنده رو بدین. ولی شاید خداوند خواست که فضائلی از این گمشده معاصر، از این ابن حزم معاصر، ابن حزم ایران، ابن تیمیه ایران، آیت الله برقعی، علامه برقعی منتشر بشه. و اذا اراد الله نشر فضیلت سلط علیها لسان حسوده. چون خدا خواهد که پرده کس دارد، میلشان در طعنه پاکان برد. و معنی اون شعر عربی اینه که خداوند وقتی که میخواهد فضیلت کسی را منتشر کنه، سبحان الله، وقتی که بخواهد فضیلت کسی را منتشر بکنه، زبان چند حسود رو برش مسلط میکنه. و رضا آقای شریعتی میگفت که ای خدایا به من دشمنانی احمق بده. دشمنانش کی بودن؟ همین نان بخوران اهل بیت ابن سبع و اهل بیت ابن سلول که نامی اهل بیت محمد را علم کرده اند و ملوث کرده اند.
خدا شریعتی اشتباهات زیادی داره، اما نسبت به آخوندا خیلی فرق میکنه، خیلی خیلی بهتره، قابل مقایسه با آخوندا نیست. کتاب تشیع علوی صفیه‌شو بخونید، اگرچه این اسمو به نظر من به درستی انتخاب نکرده بود، چون با خوندن این اسم مردم فکر میکنند که اونجا تشیع علوی وجود داره. تشیع علوی مفهومش همون سنت نبوی است. علی دین خاصی نداشته، علویان دین خاصی نداشتن. با امویان در دین و در اعتقاد هیچ تفاوتی نداشتن. دو تا پسر عمو با هم دیگه در قضایای سیاسی اختلاف داشته. این اختلاف سیاسی رو دشمنان دین، کسانی که آتشکدهشون خاموش شده بود، کسانی که در میدان جنگ و در نبرد فرهنگی و عقیدتی شکست خورده بودند و همچنین اربابانشون در بنی قریظه و بنی قینقاع و در روم و در ایران، وقتی که راه دیگری ندیدن اومدن لباس نفاق و دورنگی را برتن کردن و بلکه اومدن 9 دهم دین را تغییر کردن. و خداوند هم دعای شریعتی رو پذیرفت و دشمنانی بهش داد که 9 دهم دینش دروغ و تغییر، اگرچه شریعتی نتونست این نیرنگ ها را آنچنان که برغه‌ای باز کرد، آنچنان که قلمداران باز کرد اینطوری باز کنه، چون رشتهش نبود. اما در تخصص خودش، در رشته خودش، در جامعه شناسی خوب اینها رو رسوا کرد. شما دیدید خمینی یک بار از شریعتی سخن بگه؟ جالب اینه که نقل شده که حضرت یوسف علیه و نبینا السلام در سن 7 سالگی خواب دید، غیر از این خوابی که قرآن ذکر میکنه. خواب دیده که یک عصای زبرجدی به او داده میشه، این عصا رو در زمین فرو میکنه و هر یک از برادرانش هم، برادران ناتنیش، عصای خودشون در اطراف خاک فرو میکنن. اما عصای یوسف میشه مثل یک درخت تنومند پر از شاخ و برگ، شاخ و برگاش زیاد میشه. عصاهای برادرانش به همان حالی که هستن در زیر سایه این درخت قرار میگیرن. این خواب گوش برادرانش میرسه. از برادرانش بزرگن، از همون موقع بهش بدبین میشن. با خودشون میگن این کودک، این پسر 7 ساله هم از اکنون در فکر ریاسته، میخواد بر ما ریاست کنه. بابا حسده، فکر بچه 7 ساله کجا فکر ریاست میکنه؟ خوابی دیده. ولذا اومدند که آزارش بدن. اما حضرت یعقوب علیه و نبینا السلام که علاقه بسیار مفرطی به این طفل شیرینش داشت، سعی میکرد که اون حفظ کنه، اونو به خودش نزدیک میکرد، از برادرانش دور نگهش میداشت، میدونست که حسد میکنن و هیچ کسی فرزندانشو مثل پدر و مادر نمیشناسه. اوقاتشو با خودش میگذران، بر اینکه در سیمای یوسف لیاقت نبوت رو میدید. راجب یار پیغمبر، وزیر دوم پیغمبر علیه السلام و
آیا این آقا شرابخوار بوده، مشاور یهودیان بوده، یهودیان مشاورش بودن یا اون چه که اون عمری است که جیر خاران ولایت درستش کردن برای خودشون، برای فریب دادن مردم، برای فریب دادن 4 تا روزخان دغا به قول برغی و جارچی و اربدکش که در این محرمه ها و حسینیه شما زیاد از اونها میبینید، سربازان ابلیس. اما عمری که تاریخ میشناسه، عمری که رسول خدا صلی الله علیه وسلم فرموده راجبش، این روایت رو از مسلم نقل میکنم، حدیث شماره 2393، مسلم نیشابوری، مسلم بن حجاج نیشابوری. و جالب اینجاست که مدعیان ولایت که به دروغ خود را برترین و بهترین مذهب میدونند و هنوز یک نفر عالم در تاریخ اسلام از ائمه بزرگ اونها را به اسمی غیر از رافضی قبول نمیکنه جز در این 50-60 سال اخیر. و هنوز یک کتاب صحیح ندارن. این چه مکتبی است؟ این چه حزبی است که بعد از 1400 سال یک کتاب صحیح نداره؟ قرآنشون پیش امام زمانشونه دست را برده تو چاه. وقتی که یوسف به سن 9 یا 12 سالگی رسید، خوابی را دید که قرآن ذکر میکنه که آفتاب و ماه و ستارگان سجدهش میکنن. تا پدرش این خواب شنید، فوری بهش سفارش کرد که این خوابو بر برادرانش نگی، به برادرانت نگی که اگه برادرانت از این خواب مطلع بشند حتما برات بیشتر حسد میورزن، اذیتت میکنن. و خود یعقوب هم کوشید که این خوابو مخفی کنه، لیکن برخلاف انتظار این راز از پرده برون اومد، به گوش برادران رسید. چطور؟ آیا خود یعقوب علیه السلام که به آینده درخشان طفل معصومش امیدوار بوده، از فرط نشاطی که بهش دست داده، از فرط خوشحالی که بهش دست داده، در دلش موج میزنه، میخواد اینو کمتر کنه، خودشو سبک کنه، با همسرش که محرم رازشه اینو اظهار میکنه و به اون میگه که اینو کتمان کنه. لیکن وقتی خود یعقوب نتونه کتمان کنه، چطوری همسرش میتونه کتمان کنه؟ چه توقعی میشه داشت؟ به هر حال تقدیره. اذا نزل القدر عمی البصر، وقتی تقدیر نازل بشه چشم کور میشه. آدم همیشه میگه از خودش تعجب میکنه بعضی کارا کنه، من چطوری کار کردم؟ تقدیر سبقت میگیره. برادرانش وقتی از خواب دومش خبر شدن، آتش حسد در درونشون مشتعل میشه. با اون سابقه بدبینی که از خواب اول دارن، دیگه نتونستند خودداری کنن. فوری این خواب رو به خودشون تعبیر کردن. انسان با شرارت مثل آخوندانی کلمه وقتی میشه، مقصود اینه که از انسان ادیان ظالم به اصول فروعش
بدخویی و این کینه رو، آدمخوری رو، انقلابیگری بیت مقدسش میبینید، نشینی میبینید نتیجه روش تفاهم اصلا بشه. یک کسی پیشش بزرگی کرد، خودشو خالی کنه، میخواد یه سیدی بهش بزنه، میخواد بالا پایین رو ذکر نکرده، بلکه کسی که در عبودیتی باشه که سرش به سجده خداونده و عبودیتی باشه که به عبادتش به آسمان میره، از مکر شیطان از این دو جهت محفوظ میمونه. به قول استادمون علامه برقعی خدا رحمتش کنه، میگه اصلا حسن و زیبایی از موضوعاتی که کسی قدرت اندازه گیریشو نداره که بخواد حسن و زیبایی رو اندازه گیری بکنه، فقط میشه فهمیدش، لیکن نمیشه وصفش کرد، نمیشه بیانش کرد. از باب یدرک ولا یوصف، قابل درکه لیکن قابل شرح نیست. ولذا از زیبایی هر کس یک برداشتی داره. در بعضی از اخبار اومده که رسول اکرم علیه السلام که در شب معراج یوسف رو در جمع انبیا دید علیه السلام، به مانند ماه شب 14 توصیفش میکنه. نوشتند که بلند بالا بوده، بازو و ساق ستبر داشته، نوشتند لطافت و صفای جسدش به اندازی بوده که همه رو به تعجب وامی داشته. در بعضی از اخبار اومده که خداوند نیمی از حسن و جمال رو به یوسف داده و نیم دیگر رو میان باقی افراد بشر تقسیم کرده. تا چه حد درست این روایت من نمیدونم. در زیبایی بیمانند بوده، قهرمان جمال بوده، ضرب المثل زیبایی بوده. خداوند و هر کسی که غیر انبیا را بر انبیا ترجیح بدهد در نزد مسلمانان کافر حساب میشه. و این پیامبر بزرگوار علامت های دال بر نبوتش زیاده. از آن جمله اینکه این آیه میفرماید و کذالک یجتبیک ربک، تو رو انتخاب میکنه و به تو تعویل خوابها رو میآموزه و نعمتها رو بر تو تمام میکنه، همچنان که بر آل یعقوب از قبل تمام کرده، بر ابوین ابراهیم و اسحاق. یعنی همچنان که خداوند به تو ای یوسف با این خواب شادمان کننده، خوابی که جلب توجه میکنه، دل تو اونس داده که تو در آینده شأن بزرگی خواهید داشت نسبت به برادرانت، نسبت به پدرت، و خداوند تو رو انتخاب خواهد کرد، استفاعت خواهد کرد، اشتباعت خواهد کرد. مشتبه یعنی منتخب، نه اینکه فقط تو رو حفظ کنه، بلکه این مکر و توطئه را که برات چیده میشه این رو به نفع تمام کنه و تعبیل خوابها رو هم بهت یاد بده
وقتی تعبیل خواب و کسی یاد داشته باشه، مقامات بزرگ، اصحاب نفوذ، بزرگان جامعه به توجه خواهند کرد. مسئله ولایت منزلتش چیه؟ جایگاهش چیست در پیش همه مسلمانان جز امام تراشان؟ وصایت، امامت، ولایت که آخرش ولایت فقیه باشه از اصول دین نیست که مسلمان اگر اونو ندونه نمیتونه مسلمان باشه، بلکه این معنای سبعی که به این لفظ جالب، به این لفظ شرعی داده اند در صدر اسلام نه به گوش اهل بیت خورده بود و نه به گوش یاران پیامبر. نوبختی بعد از اینکه فرق شیعه رو ذکر میکنه میگه که همه این منابعی که عرض میکنم از منابع امامیه. میگه که امامت از اجل امور بعد از نبوته، هنوز توطئه کامل نشده، هنوز تا این مرحله میگن بعد از نبوت، بعدها میرسیم که از نبوت میزنه جلو. لیکن اینی در روایت های کلینی در کافی میگه که تعلو علی مرتبه النبوه، امامت بالاتر از نبوته. اتفاقا این چیزی است که بسیاری از امام تراشان نیز ادعاش کردند. خاتمة المحدثین امام تراشان نعمت الله جزائری میگه که امامت عامه بالاتر از نبوت و رسالته. اگر این ادعاها درسته، چرا در قرآنی که حتی برای وضو نیز آیه هستش، برای فروع و اصول بسیاری آیه هستش، اصول که از همش آیه هست، بر چیزی که بالاتر از نبوته یا مثل نبوته یا شبیه نبوته یا پایینتر از نبوته یک نیمچه آیه هم وجود نداره. و چرا سندش به یک مسلمان هم باز نمیگرده؟ یک خاخامی که اومده تظاهر به اسلام میکنه سندش به او باز میگرده. ولقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. این آیه بعدیشه که برای یوسف و برادرانش نشانی هایی است برای سوال کنندگان، برای محققان. همچنان که مفسر شهیر جزیره العرب امام سعدی میگه که آیات در اینجا معنی عبرت، ادله های زیادی که دلیل بر مطالب نیکه. للسائلین هر کسی که چه به زبان حال چه به زبان قال از این موضوع بپرسه، بلکه محققانند، حقجویانند، چون این سائلانی هستند که به آیه ها و با پندها عبرت میگیرند. اما اعراض کنندگان، اما کسانی که میگن قرآن قابل فهم نیست، قرآن امام زمان برده، این قرآن اسراری داره که ما نمیفهمیمش، با دجالگری این حرفا رو میزنن، این از این قرآن استفاده نمیبرن. چشم باز و گوش باز و این، اما در حیرتم من از چشم بندی خدا.
چون این افرادی نه به آیات نه از بیانه ها رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند من در خواب بودم دیدم که من چند تا دلو میکشم و بعد از من ابوبکر اومد چند تا یک یا دو تا دلو کشید ولی ضعیف بود خدا ببخشدش و این کلمه خدا ببخشدش در عربی رایجه هنوز که هنوز در عربستان میگن الله یهدیک الله یغفر لک این دعای خیره انتقاص نیست لیکن این کردلان همه این خوبی ها رو به بدی تبدیل میکنن و بعد از اون عمر ابن خطاب اومد که دل بزرگ شد من ندیدم کسی مثل او کارش را انجام بده و بعد از آن مردم آقا این 2 سال رو بگیرید چیزی نمیمونه این 2 خلیفه را از اسلام بگیرید از تاریخ اسلام چیزی نمیمونه دوران عثمان نصفش اولش همچنین به دست فتوحات گذاشت در قسمت اخیرش فتنه ها شروع شد دوران علی که یک وجب خاک فتح نشد به خاطر فتنه های داخلی همونهایی که عثمان رو کشته بودن همونها این فتنه ها رو ادامه دادن این ها رو من مفصل قبلا توضیح دادم در خلافت صدیق ریشه اهل رده قطع شد و در مدت 2 سال و چند ماهی که بود رضی الله تعالی عنه در این مدت کوتاه تونست فتوحات اسلامی رو توسعه بده شروع بکنه و خداوند در این 2 سال و چند ماه برکت و نفع زیادی گذاشت وقتی که ابوبکر رضی الله تعالی عنه فوت کرد اسلام در زمان عمر ریشه دوان در سراسر منطقه و احکامی رخ داد که قبل از اون رخ نداده بود و مردم در مسلمانان نه سبعیه مسلمانان در خلافت عمر به خاطر طول مدت این خلافت چه نفعها بردند چه کشورگشایی ها کردند و عمر شهرهای جدیدی ایجاد کرد کوفه بصره میدونی که عمر درست کرده همون کوفه‌ای که امروز شرک و قبر پرستی درش غلبه کرده ابو موسی اشعری روایت میکنه کتاب صحیح بخاری محمد بن اسماعیل بخاری از بخارا و جالب اینه که 6 کتاب مهم اسلامو بعد از قرآن ایرانیان نوشتند ولی ایرانیان اهل سنت نه اهل بدعت و ضلالت ایرانیانی که از ظلم و جور حاکمان پیشین به ستم آمده به سطوح آمده بودند و مسلمان شده بودند و اسلام را به عنوان یک دین به عنوان یک آیین به عنوان یک ایمان پذیرفته بودند و با جان و دل بهش ایمان آورده بودند و با جان و دل در راه نشرش کوشش میکردند ایران دوران اهل سنت را مقایسه کنید با ایران دوران اهل بدعت و ضلالت که جز سینه زنی و زنجیر زنی و نوح خانی و مرده پرستی و قبر پرستی و متع کردن و دروغ و تزویر که نمونه بارزش همین رژیمه چیزی دیگری نمی بینید اینها را مقایسه کنید با دوران 1000 ساله اول اسلام در ایران تا تفاوتها را بشناسید
امام بخاری در حدیث امام بخاری در حدیث شماره 3290 نقل میکنه که ابو موسی اشعری میگوید که من با رسول خدا صلی الله علیه و سلم در یکی از باغ‌های مدینه بودم. یه شخصی اومد که داخل بشه. پیامبر فرمود افتح له و بشره بالجنه، در رو باز کن و بشارت جنت بهش بده. در رو باز کردم، دیدم که ابوبکر، بشارت جنت بهش دادم. شکر خدا کرد. همه چی خداست. بعد از اون شخص دیگری اومد، در زد که داخل بشه. پیامبر فرمود افتح له و بشره بالجنه، در رو باز کن و بشارت جنت رو بهش بده. در رو باز کردم، دیدم عمره، بهش خبر دادم. شخص سومی میخواست داخل بشه. پیامبر فرمود در رو باز کن و بهش بشارت جنت بده به مصیبتی که گرفتار میشه. دیدم که عثمانه و حمد خدا کرد، همچنان که ابو عمر کرد، همچنان که عثمان کرد. ثم قال الله المستعان، پناه خدا پیوست. این موضع گیری، یک موضع گیری انسانی و طبیعی را ببینید چطوری همونهایی که فتنه های صدر اسلام ایجاد کردند، وارثانشان در طول تاریخ، امام تراشان، مرده پرستان، چطوری تغییر دادن و چطوری باش بازی کردن. این نکته برای من مهمه. چطوری باش بازی کردن، همچنان که با آیات قرآن بازی کردن. عبدالله بن زمعه میگه که وقتی که رسول خدا صلی الله علیه و سلم مریض شد، بلال رضی الله تعالی عنه داخل منزل شد. یدعوه الی الصلاة، اون نماز میخون. بلال، اینجا من همش مقصودم روحانیته، مواظب باشین. هر جا که من سخن گزنده ای میگم، تندی میگم، مقصودم اما به بسران کوردلی است که با مردم بازی میکنند، با دین مردم، و هرگز حاضر نیستند زیر نور و زیر پروژکتورها بیاند و با هم گفتگو کنند. نوکر میفرستند، مزدور میفرستند، جیره‌خوار میفرستند. فقالت صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم مروا من یصلی بالناس، دستور بدهید که یکی به مردم نماز بخونه. میگه من، عبدالله بن زمعه میگه من خارج شدم و اولا این حدیث اسنادش صحیحه. ابو داود سیستانی که غالبا بلوچ بوده دیگه، اون موقع اینجا منطقه بلوچا بوده، من اگرچه به این چیزها خیلی حساس نیستم، این حدیث روایت کرده، شماره 4660. میگه که من خارج شدم از محضر پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم، دیدم عمر در میان مردمه، ابوبکر غایب بود، نبود در اون لحظه. و قلت قم یا عمر فصلی بالناس، ای عمر بلند شو به مردم نماز بخون. بلند شد. وقتی که تکبیر گفت، الله اکبر گفت، رسول خدا صلی الله علیه و سلم صداشو شنید، برای که صوت جهوری داشت، صداش بلند بود. رسول خدا صلی الله علیه و سلم پرسید فاین ابوبکر، ابوبکر کجاست؟ یأبی الله ذلك والمسلمون. و این چنین شد. کجا
کجاست ابوبکر؟ مسلمانان، خداوند و مسلمانان جز ابوبکر را نمیپذیرند. علی رو صدا دیل کرد. آیا نماز جمعه میبینید امام نووی از قریه نوا در شام، از شهر امام نووی از قریه نوا در شام، از شهر نوا که از بزرگان دینه و یکی از شارحان مهم صحیح مسلمه، اگرچه در جوانی فوت کرد ولی عمرش عمر بابرکتی بود، در 40 خورده سال فوت کرده. میگه که بدونید که پیامبر علیه السلام معصومه از اینکه دروغ بگه یا چیزی از احکام شرعی رو تغییر بده، چه در حال صحتش چه در حال مرضش، به اتفاق مسلمانان. و دوباره این جمله مهمه، معصومه از اینکه آنچه را که خداوند بهش دستور داده به مردم بگه کتمان کنه. امام تراشان کوردل حرفشون اینه که آقا پیغمبر کتمان کرده، نگفته، تقیه کرده. اینجا هم در مقابلش عمر رو مطرح میکنن که عمر نگذاشته، با وجودی که عمر نگفته بود ننویس. اصلا موضوع چیزی دیگری است، صورت مسئله چیزی دیگری است. و پیامبر خدا معصوم از این که اون چرا که خداوند بهش دستور داده که تبلیغش کنه ساکت بشه، تبلیغش نکنه. اما از اینکه مریض بشه معصوم نیست، از اینکه جسمش گرفتار آفت دنیاوی بشه هیچ پیغمبری معصوم نبوده. میدونم که پیامبر سحر شد، فکر میکرد کارهایی میکنه که نکرده، لیکن چه در حالت غضب چه در حالت رضا از دهنش جز حق بیرون نمی اومد. علما اختلاف نظر دارند، دانشمندان اسلامی، که این نامه‌ای که میخواست بنویسه این چی بود. بعضیا گفتن میخواست برای خلافت یک شخص معین یه چیزی بنویسه، وقتی که نزاع صورت گرفت ننوشتش و اون شخص معین هم دیدیم که کی رو پیشنواز کرد. بعضیا گفتن این همش برداشت هاست، همش اجتهاد هاست، چون چیزی که رخ نداده. این همش از قرائنه. دین اینطوری نیست ها. دین واضحه، نماز واضحه، روزه واضحه، حج واضحه، زکات واضحه. این همش وقتی چیزی واضح نباشه از قرائن فهمیده میشه که اونا اجتهاد و تعویل در میان میاد. بعضی گفتند که میخواست احکام مهمی رو بنویسه تا در همون احکامی که قبلا ذکر کرده تا درش نزاع صورت نگیره، تا متفق علیه باشه. و پیامبر میخواست اون نامه رو بنویسه وقتی که مصلحت دید، یا اینکه بهش وحی شده وقتی که مصلحتی ترکش کنه ترکش کرده، یا خود وحی اونو نسخ کرده. مهم اینه که ننوشته. اما سخن عمر رضی الله تعالی عنه که به اتفاق علما، به اتفاق دانشمندان اسلامی غیر کوردلان رافضی، ستون پنجم ابن سبا، همین هایی که الان خون ملت را میمکند، روحانیت دغا رو میگم، تقیه پیشه رو میگم، غیر از اینها که اصلا در طول تاریخ اسلامی کسی اینها رو داخل اجماع نمیکنه، ارزش داخل اجماع شدن رو ندارن، در شرح حدیث میگن که این سخن عمر دلیل بر فقه عمره
از فضائل عمره، برای اینکه فکر میکرد که نکنه چیزی نوشته بشه که مردم ازش عاجز بشن و بعد از اون گرفتار عقوبت بشن مثل بنی اسرائیل، برای اینکه منصوص میشه، محل اجتهاد نمیشه. ولذا گفت حسبنا کتاب الله. حسبنا کتاب الله جرا سخن بدیه، سخن بدی گفته که کتاب خدا کافی است و امروز خمس بخوران و متع کنان و زنجیر زنان و شرک پیشگان و مرده پرستان ناراحتن، بلکه کتاب خدا کمرشون شکسته، بلکه کتاب خدا چون نور در میان مسلمانان میدرخشد، اینها میخواد باش بازی کنند، همونطور که هزاران روایت تراشیدن بر تحریف این کتاب. بلکه اینا بازیگرانند، شعبده بازانند. ولی چی؟ چون در زیر عبای اهل بیت قائم شدن، دیدنشون بر هر کسی آسان نیست. بر عالم آسانه، اما بر هر عامی، بر هر مقلدی آسان نیست. خود آل بیت از دست اینها دادشون با آسمان رفته. اینها رو نفرین میکردن، طرد میکردن. به قول استاد کردن. این همه چیز رو در کتاب بیان کردیم. دوباره همون کتاب میگه الیوم اکملت لکم دینکم، ما امروز که دین رو براتون تمام کرد. آقا با همین الیوم اکملت لکم دینکم چنان بازی کرده که آمدن به علی چسبانده اندش. اینا شما هر جا بری از قرآن استشهاد بکنن، به قرآن کاری ندارن، استشهادشون به روایته، به روایت‌های دروغینی که خود ساخته‌اند، دکان روایت سازی باز کرده‌اند. و جالب اینه که یاران پیغمبر رو اتهام به دروغ سازی میکنن خودشون، از بس که دروغ ساخته‌اند، برای اینکه چی؟ دروغاشون مشخص نشه. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. و هر آنچه که بر یوسف افتاده از توطئه برادرانش، از بقیه حوادث، من شما عبرت میگیریم. لیکن همه این توطئه ها، نقش چینی هایی که بر علیه یوسف چیده شد، به نفع یوسف تمام شد. بلکه کارا دست خداست، دست بشر نیست. همه این داستان ها که آورده میشه یک تسلی است بر قلب مبارک رسول خدا صلی الله علیه وسلم، تا او رو ثابت قدم نگه داره، تا اینکه قومش برش ظلم میکنه، او رو طرد میکنن، بیان اهمیت نده، اعتمادش بر خدا باشه. اینکه قومش برش توطئه میکنن، میخوان تبعیدش کنن به شام، میخوان ترورش کنن، بایکوتش کنن، 3 سال در شیب ابی طالب بمونه، محاصره بشه، اصطلاح امروز محاصره اقتصادی بشه، این اهمیت نداره. و همه اینها آخرش در زیر سایه‌اش زندگی کردن. اسلام پیروز شد و همه را بخشید. پس ای محمد تو مایوس نشو، برای که خداوند تو رو نصرت میکنه، با اذن خداوند، با قدرت خداوند پیروزی میرسید. اینکه نصرت کی میاد اینو اهمیت نده، هم خودت و هم شاگردانت، اصحابت.
امام ثعلبی میگه وقتی که در تفسیر این آیه، وقتی که این خواب به برادران یوسف رسید حسد ورزیدن بهش، ولذا خداوند فرموده که لقد كان في يوسف و اخوته، و اول ایشون میاد که اسمهای برادران یوسف میاره، لقد كان في يوسف و اخوته آیات للسائلین، و یوسف و برادرانش. اسمهاشون آورده که عبارت از روبیل، این ایل یعنی الله در عبری، احتمالا روبیل مثلا فرزند الله باشه. اسرائیل یعنی عبدالله که اسم یعقوب علیه السلام باشه. روبیل بزرگترینشونه. شمعون و لاوی و یهودا و زیالون و یشجر که مادرشون لیا بنت لیانه و این خودش دختر خاله یعقوبه و براش دو فرز از 2 تا کنیز 4 تا فرزند آورد که عبارتند از دان و نفتالی و جاد و آشر. بعد لیا فوت میکنه. وقتی که لیا فوت میکنه، یعقوب علیه السلام خواهرش راحیل میگیره که یوسف و بنیامین میاره. راحیل و فرزندان یعقوب، بنو یعقوب 12 مرد شدن و امام سهیلی میگه که مادر یعقوب اسمش راحیل در یعنی بعد و لیان راحیل بوده دیگه. و کلمه آیه در معمولا در اطلاق میشه برای شگفت که آیه‌ای که در کائنات هست، در این هستی هست،
خورشید، مهتاب، شب، روز، اینها آیه های طبیعی است. شما اسمش طبیعی میذاریم، یعنی در طبیعت هست. اینا برای عاقل میتونه یک پشتوانه ایمانی باشه برای خداوندی که واجب الوجوده. شما وقتی این کائنات رو منظم میبینید با این دقت، حتما فکر میکنید که اینو کی خلق کرده. این یک نوع آیاته. آیات دیگه در قرآن چیزای شگفت گفته میشه، چیزای عجیب، معجزه ها از این جمله. معجزه ها برخلاف قوانین طبیعت میاد و اینا فقط مخصوص انبیاست. غیر از انبیا کسی معجزه نداره، برای که همراه با چالشه. و اونم برای اینه که دلالت بر صدق انبیا بر رسالتشون باشه و این مخصوص پیامبرانه، همراه با چالش هم هست. اما ائمه جعلی و زورکی قالیان مدعی تشیع هزاران معجزه براشون درست کردن، همش دروغه. اما میبینیم قرآن خیلی روشن واضح ذکر میکنه که آتش طبیعتش سوزانده، برای پیغمبری چون ابراهیم سرد و سلامتی میاره، هیچ مشکلی نیست براش. در آتش افتاده بردن و سلاما. آبی که از کوه تور جاری شد، دریایی که با عصای موسی دو قطعه شد، مردم راه رفتن. اینا معجزاته و ده ها معجزه دیگه. یه معنی سوم هم برای آیه وجود داره که اون آیات قرآنه، نشانی هاست. لقد كان في يوسف و اخوته آیات للسائلین. و کافی روایات نقل میکنه که امامت از مهمترین ارکان اسلامه. آیه که نیست، روایت تراشیدن هم مشکل نیست. و چطوری با روایت ها هم بازی میکنن. سند خودش از ابو جعفر نقل میکنه که بنی الاسلام علی خمس، اسلام بر 5 چیز بنا شده. شهادت ان لا اله الا الله، اینو برداشتن به جاش گذاشتن ولایت. اصل این حدیث درسته. شهادت ان لا اله الا الله، نماز، زکات، روزه، حج، اینها کلمه توحید رو برداشتن جاش ولایت گذاشتن. و بعد هم میگه که به هیچ چیزی مثل ولایت دعوت بهش نشد. مردم 4 تا رو گرفتن، مردم یعنی مسلمان ها، بقیه مسلمان ها 4 تا رو گرفتن و ولایت رو رها کردن. اصول کافی، کتاب ایمان 12:2-18 ببخشید. ببینید که چطوری شهادتینو که رأسمال اسلامی انداختنش و در جاش ولایت گذاشتن. و اینو هم ولایتی رو که صدر اسلام چیزی ازش نمیدونست، اهل بیت ازش چیزی نمیدونستن، ائمه مسلمین و علمای مسلمین چیزی ازش نمیدونستند و نشنیده بودن، اون از مهمترین ارکان اسلام به شمار آوردن. و بعدم مدعی میشن که به هیچ چیزی مثل ولایت دعوت نشده. پس ولایت فقیه حلقه ایست از این سلسله بزرگ. و راوی میگه که کدومی که از اینا بهتره؟ گفت ولایت. در همه اینها رخصت داده شده جز در ولایت. والله که ولایت ما درش رخصتی نیست. اصول کافی 2:22.
تعویل یک چیز معنی چیه؟ یعنی تعویل سرانجام، اونچه که سرانجام کار بدونید، یعنی که شناختن سرانجام خوابها یا کارها. این صفت خداونده و خواب نیکم از طرف خداونده. ما میدونیم که خوابها غالبا به شکل یک طلسم ظاهر میشه، به یک شکل معما ظاهر میشه، چه بسا که خود شخص ندونه چیه و یک پسورد داره. خوابهای رازهایی است و این رازها رو هر کسی نمیتونه کشف کنه مگر اینکه خداوند به اون شخص چنین قدرتی بخشیده باشه. ولذا کذابان و دجالان در این میدان زیادن. خواب مثل بقیه علوم شرعی نیست که قواعدی داشته باشه، اصول و فروعی داشته باشه که آدم مقدماتشو بخونه تا به نتیجه برسه، بلکه اینا الهامات خداونده. و ای یوسف، تو بعد از همه اینها خزاندار مملکت میشید. وقتی که قحط سالی بشه، وقتی که قحط سالی همه منطقه رو فرا بگیره، تو میشی پادشاه مصر، میشی عزیز مصر. ولذا بعدش میفرماد که و یتم نعمته علیک، نعمتش را بر تو اتمام میکنه. و اونایی که از خبر یوسف پرسیدن، در اونچه که بهشون خبر داده شد یک آیه بود، برای که از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم سوال کردن. پیامبر در این وقت در مکه بود علیه السلام. گفتند که به ما راجع به شخصی از انبیا بگو که در شام بوده، فرزندش به مصر رفته و چنان گریه کرده که کور شده. خب در مکه کسی از اهل کتاب نبود، نه یهود نه نصارا، و خبر انبیا رو نمیدونستند، اخبار انبیا رو نمیدونستند. یهودیانی که در مدینه بودند این سوال فرستاده بودند به وسیله مشرکان. خداوند در جواب این سوال یک سوره کامل که سوره یوسف باشه نازل کرد که همه اون چرا که در تورات در این مورد آورده و بیشتر از اون. خب این خودش یک آیه است، یک نشانه است برای پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم، یک معجزه است، درست مثل معجزه عیسی ابن مریم که میت رو زنده می کرد به اذن خداوند. آیات یعنی معجزه، نشانی ها. برای کسی که پیغمبر آموخته باشه. هر آنچه که یوسف بهش رسید از نعمتهای دنیا، از خوشبختی، از خوشروخی، از جمال، اینا همه نعمتهای دنیاست. لیکن بزرگترین نعمت دنیا برای یوسف اینه که خداوند او رو به عنوان پیغمبر برگماشته، انتخابش کرده برای پیغمبری. این یک معنا. معنای دیگه و یتم نعمته علیک، نعمتش را تکمیل کنه، اینه که نعمتی که به داده میشه ازت گرفته نمیشه. خیلی استاد و وقتی رو میدید
خدا نعمت اخرات متصل بکنه و یتم نعمته علیک، نعمتش را بر تو اینه که این نعمت گرفته نشه. خب یوسف نعمت‌های متعددی داره علاوه بر خوش رخساری، تعویل خواب، عزیز مصر، پادشاه مصر یا بگیم نخست وزیر مصر. پست ها معمولا میدان جنگه، میدان و رضا متغیره. امروز فلانی مدیر فردا عوض شده، امروز میبینی وزیر فردا عوض شده، پست ها گرفته میشه. نه یوسف تو سر پستت خواهی موند. این معنی دوم از و یتم نعمته علیک. معنی سومش این که نعمت دنیات و نعمت اخرات متصل باشه. ابن بابوه قومی وقتی که در قرن چهارم عقاید امامیه رو می‌نویسه میگه که اونها معتقدند که هر نبی وصی داره، هر نبی وصی داره و به امر خداوند به او وصیت کرده که حکومت از آن توست و مدعی میشه که عدد اوصیا بیشتر از 100,000 وصیه، 124,000 وصیه. اینو عقاید صدوق در صفحه 106 هم نقل میکنه و مجلسی در اخبار خودش مدعی میشه که علی آخرین اوصیاه 39,342 و در بعضی از عناوین کتابش میاد که امامت عهد و پیمانی است از خداوند که از یکی به دیگه منتقل میشه، از یک امام به امام دیگه. و بقیه
امام تراشان همه مدعی شدند که شخص امام نباید از طرف مردم انتخاب بشه، بلکه باید خداوند در خداوند هم بایست ایجاد کرده اند. خداوند باید اونو مشخص کنه. و محمد حسین کاشف الغطا، یکی از مراجع معاصر که همون مکشوف الغطاه که فتواشو به خاطر چند لیره انگلیسی عوض کرد و بر ضد عثمانیان شد، اونها بهش 400 لیره دادند، فتوا داد. بعد انگلیسی ها بهش پول بیشتری دادند، فتواشو عوض کرد. میگه که امامت منصبی است الهی مثل نبوت. امامت منصبی است الهی مثل نبوت و همچنان که خداوند هر کسی رو که بخواهد برای نبوت و رسالت انتخاب میکند و او را با معجزهات تأیید میکند و هکذا امام نیز انتخابش از طرف خداونده و به پیامبر دستور میده که برای مردم بعد از خودش ائمه رو تعیین کنه. اصل شیعه و اصولها صفحه 58. پس میبینیم که مفهوم امامت در نزد مدعیان امامت و وصایت و ولایت از کلینی گرفته تا خمینی درست مثل مفهوم نبوته و همچنان که خداوند متعال انبیا را برمیگزیند، ائمه رو نیز برمیگزیند و نص در مورد اونها وارد میکنه و مردم اونها رو به مردم میشناسانه و اونها رو حجت بر مردم قرار میده و اونها را با معجزات تأیید میکنه و بلکه بالاتر از این بر اونها کتاب نازل میکنه و بر اونها وحی نیز میکنه و هیچ کاری نمیکنند مگر اینکه به دستور خدا باشه. یعنی اینکه امامت همان نبوته و امام همون نبی است، ولیکن تغییر فقط در اسمه. شما را به خدا کدوم عاقل، کدوم منصف که این معانی را بفهمد و متوجه بازی نباشد؟ کدوم عاقل، کدوم متدین درست، کدوم کسی که اندکی از دانش قرآنی داشته باشه این ادعاها رو میتونه باور کنه؟ مجلسی امام تراش میگه که خیلی صریح و روشن استنباط فرق بین نبی و امام از این اخباری که وارد شده خالی از اشکال نیست، یعنی نمیشه فرق قائل شد. ما فقط به خاطر رعایت خاتم الانبیا این حرفو نمیزنیم و الا عقل ما فرق بین النبی و امام را درک نمی کند. از این واضح‌تر بهار الانوار 2682 این است مفهوم امامت، این است مفهوم ولایت، این است مفهوم وصایت. ولیکن برای بطلان این ادعاها همین کافی است که هیچ سندی جز یک شخص به ظاهر مسلمان ندارد و دین، منبع اول دین کتاب خداست، هیچ دلیلی ازش در این مورد نیست. منبع دوم دین سنت رسول خداست،
هیچ دلیل صحیح در این مورد نیست مگر با زور تأویل یا با سنبه تحریف. چطور برادران یوسف بر یوسف توطئه میکنند و با بینم توجه میده که در آینده چی خواهد شد، ولذا اینا آیه هایی میشن برای کنجکاو ها، برای سوال کنندگان. و در بار یوسف و برادرانش آیه ها هست، نشانی ها هست برای حقایق زیادی. کسی که دنبال حقایق باشه، کسی که کنجکاو باشه، کسی که اهمیت بده، این چنین آغازی کافیه که بر انسان جلب توجه بکنه. ولذا بعضی از متفکران، بعضی از علما اینو شبیه به پرده سینما میدونند که شما یه پرده رو میزنی کنار تا پرده دیگه شروع بشه، بلکه بعد از اون حوادث دیگری شروع میشه. که چیکار میکنند با یوسف؟ و آیا یوسف علیه السلام راجع به خواب خودش هم چون که عهد قدیم حرف میزنه باشون حرف زده با برادران؟ اینجا در آیت قرآن چون این چیزی نیست. اینجا چیزی که میبینیم اینه که سخن از اینه که یوسف و برادرش پیش پدر از دیگران نزدیکترن و اگر از خوابش خبر می داشتند حتما به زبانشون می آمد، شایستر بود. و وقتی کینه می برسند حتما به زبانشون هم میاد. و اون چرا که یعقوب علیه السلام ترسید این بود که یوسف این داستان رو بر اونها بگه. و شاید از طریق دیگری بهشون گفته شده تا اینکه بهش کینه بورزن، لیکن در آیات قرآن ظاهر نیست. لیکن وقتی که پدر به عمر یعقوب باشه در این سن بزرگ، دوستیش نسبت فرزندش خیلی عادیه، کوچکترین فرزندش. بعدش میفرماد که وعلى آل یعقوب کما اتمها على ابویک من قبل ابراهیم و اسحاق ان ربک حکیم علیم. و بر آل یعقوب، فرزندان یعقوب، همچون که نعمت را بر ابوینت در قبل به اتمام رسونده، ابراهیم و اسحاق. و خداوند آگاه و با حکمته. خداوند اینجا به یوسف علیه السلام خبر میده، علیه ولا نبی السلام خبر میده که کینه برادرانش، توطئه برادرانش نباید او رو به دشمنی به اونها واداره، بلکه این نعمت هایی که بهت داده میشه به اونها هم خواهد رسید جزئی ازش، بلکه اونها آل یعقوبند و اونها فرزندان و نوادگان حضرت ابراهیم هستند و حضرت یعقوب. و بعضی از عزتی را که بهت میرسه یوسف از مال و جاه به اونها هم میرسه، همچنان که در گذشته خداوند یه نعمت رو برای جد اول یوسف که ابراهیم باشه به او داده، او را خلیل الله گذاشته و نعمتش را بر اسحاق تمام کرده که بهش نبوت داده. و همه اینها مسلمان بودن، موحد بودن.
و خداوند آگاهتره به این که کی سزاوار نبوته، کی سزاوار حمل رسالته، برای که حکیمه، هیچ چیزی رو بر عبث نمیگذاره و هر چیزی رو مقدر میکنه، اوست که مقدرش میکنه که موافق حق باشه، درست باشه. ولذا در سوره بقره آیه 214 میخونیم: ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء والزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله الا ان نصر الله قریب. آیا شما گمان میکنید که وارد بهشت بشید؟ هنوز مثال پیشینیان براتون نیامده که دچار مصیبت ها شدند، دچار سختی ها شدند، چنان به زلزله افتادند که حتی یک پیغمبری میگفت که و کسانی که با او ایمان آورده بودند از امتهای گذشته که نصرت خدا کی میاد. الا آگاه باشید، بیدار باشید که نصرت خداوند نزدیکه. کی تصور میکرد که طالبان پیروز بشن؟ 1% امید بود، وقتی اعتماد به خدا کردند پیروز شدند. و اگر راه خدا رو نرن، خدا نکرده، دوباره همین نصرت از شما میگیره. هیچ کدوم این صندلی ها دائمی نیست. و ترور معمولا و تروریسم ضعیفترین سلاحی است که یک دولت میتونه به کار ببره. وقتی که انسان از منطق، از دلیل، از برهان عاجز بمونه، دست به اسلحه میبره، مثل که انسان مست. و این بزرگترین سلاح خونریزان مدعی ولایت بوده از قدیم تا جدید. و حتی در عهد جدید هم جز با آمدن دولت غاصب و تروریست صهیونیستی در منطقه، ما اصلا ترور رو نمیبینیم. ترور بی معنی اصلا معنی نداره، وجود نداره. حد اکثرش یکی رو میکشه، حد اکثرش. ولی در 40-50 سال اخیر که این دولت با تروریسم خودشو جا داد، بعد همین سلاح منتشر شد در منطقه، مثل بقیه افکار و اندیشه های وارداتی. اما رافضیان تروریسم، بانده های رافضی نما، بانده های ولایت مآب که خود سایه ابن سبع ها و ابن سلول ها در داخل اسلام بودن. چرا من میگم باند؟ همه رو با هم قاطی نمی کنم. اولا برای که انصاف رو رعایت کنم، ثانیاً برای که این بانده ها کی کارا میکنن، این احزاب به قول پرزیدنت بنی سعد مافیاهای سیاسی و اقتصادی کی کارا میکنن، بقیه رو چیکار میکنن؟ فریب میدن. بقیه مقلدن، فکر میکنند که علی آباد شهریه. مطالبی راجع به اسمت خدمتتون عرض شد که اسمت یک توطئه است، نقشه است در مبارزه با نبوت و دسیسه چینی است برای طرح
مسائلی که خود میخواهند به نام ائمه. ولی ببینیم این طرح، این دسیسه چطوری چیده شد. بریم نصوص شیعه رو بنگریم، ببینیم این تفکر چه سیر تحولی داشته. برای اولین بار به عنوان مثال که شیعه هنوز در اولین مراحلش بوده و این مرحله گذاری شیعه رو، تشیع را، من کسی ندیدم که مثل شهید احسان الهی ظهیر بررسی کنه. شیر پاکستان که اطلاعات خونخوار خمینی او را همراه با کوکبه‌ای از علمای بزرگ پاکستان ترور کرد. اولین کتاب شیعه که به امام زین العابدین علی ابن حسین رضی الله تعالی عنه نسبت میده این سخنه که میگه معصوم اون کسی است که به ریسمان خدا چنگ بزنه و ریسمان خدا قرآنه. تا حالا در این مرحله عرض کردم این مرحله بندی تشیع را که چطور 4-5 مرحله تحول داشته، اگر کسی بخواد به خوبی بفهمه باید کتاب‌های شیرمرد پاکستان شهید احسان الهی ظهیر رو بخونه. اولین کتاب شیعه که به امام زین العابدین علی ابن حسین رضی الله تعالی عنه نسبت میده این سخنه که میگه معصوم اون کسی است که به ریسمان خدا چنگ بزنه و ریسمان خدا قرآنه. در این سخن امام زین العابدین که ابن بابوه قمی در کتاب معانی الاخبار نقلش میکنه، صفحه 302، و همچنین بهار الاکاذیب که اسمش بهار الانواره، جلد 25 صفحه 194 از مجلسی سباب و شتام که در آخرین مرحله تشیع را ایشان ساخت و تشیعی که امروز وجود داره از افکار ایشونه و هیچ ربطی به آل بیت نداره، هیچ ربطی به آل بیت نداره. و اینجاست که میدان مناظره به میان میاد تا آقایون ثابت کنند اون چرا که اگر این مذهبی که الان به نام امام جعفر صادق نقل میکنند که این مذهب امام جعفر صادقه، البته هیچ سند نداره، به دروغ، اگر چنینه چرا یک کتاب مفتابهی در مذهب نیست مثل همه مذاهب اسلامی که مردم رأی امام جعفر صادق بشناسن؟ این مسئله خیلی مهمه. این یک. دومی که آیا اقوال امام جعفر صادق با مردنش میمیرد که باطل باشد که شما تقلید مرده را جایز نمیدونید؟ این دو، این همین نشون بده که این مذهب نیست، این یک حزب سیاسی با مذهب بازی میکنه. سومی که مذهب امام جعفر صادق مذهب سیستانیه، مذهب خمینیه، مذهب نجفیه، مذهب قمیه، مذهب کیه؟ هر کدوم از این مراجع یه چیزی میگن که همه دعواها نه این است و نه آن است، حیله نان است، حیله خمس است. اگر این مسئله فهمیده شد این دستبندی ها، باندبازی های مدعیان تشیع فهمیده میشه، اگر نه. اینها در اسلام همون بازی را میکنند که روحانیت مسیحیت در قرون وسطا با مسیحیت کرد.
و اروپا را قرنها به عقب انداخت تا اینکه اسلام اونو بیدار کرد. امویان اونو بیدار کردن، همون امویانی که این شجره خبیثه امروز اونها را شجره خبیثه مینامه. اون کار امویانه. اندلس را امویان بیدار کردن. شما چیکار کردی؟ و پس اینجا 3 سوال اصلی مطرح شد که این مذهب ربطی با امام جعفر صادق نداره، مثل بقیه مذاهب نیست. تازه سوال در اینجا زیاده، اما برای که من از اصل مطلب دور نشم، امام زین العابدین میفرماید ما در سیر تحول تفکر اسمت هستیم که چطور در ابتدا جمله خوبیه، بعد چطور این جمله خوبو یه معنی دیگه بهش میدن، بعد دوباره یک معنی دیگه میدن تا اینکه خود ائمه میشن خدا، عرش اعلی میشینن، مرده هاشون شفا میده، بیمارستان میشه. خب این جمله زیباییه. این جمله که امام زین العابدین میفرماید معصوم کسی است که به ریسمان خدا چنگ بزنه. المعصوم هو من اعتصم بحبل الله و حبل الله هو القرآن. نمیگه حبل الله ما اهل بیتیم، مثل زندیق تلویزیون و ولایت نمیگه که قرآن بدون اهل بیت قرآن نیست. این زندقه ها رو بعداً درست کردن. این نسبت این سخن به حضرت امام زین العابدین، یک فرد سنی بود، تابع سنت پیغمبر بود، رافضی نبود، به امامت معتقد نبود، چه درست باشه چه نه، ولی این سخن خودش درسته و این معنای درست اسلامی در آغاز تشیع که به عنوان یک حزبه هیچ تعارضی با قرآن نداره. چنگ زدن به قرآن، تمسک به قرآن واقعا انسانو محفوظ نگه میداره. راه نجات همینه. اولا این سخن امام زین العابدین با کل اندیشه دینی و سیاسی تلویزیون ولایت، تلویزیون اهل بیت، تلویزیون سلام، بقیه اکره نکره هایی که در داخل کشور هستند در تضاده. معنی درسته و این اسمت و عمومی میدونه. میگه هر کسی که به کتاب خدا چنگ بزنه، نمیگه به ما اهل بیت چنگ بزنه. حبل الله میگه قرآنه، هر کی به چنگ میزنه خداوند حفظش میکنه. و این حرف منطقیه و حرف اسلامیه و حرف قرآنیه. و این معنا نمیتونه به هیچ شکلی محدود به 10 نفر باشه، 8 نفر باشه، افراد معینی باشه، بلکه خداوند خودش میفرماید واعتصموا بحبل الله جمیعا، همتون به حبل خدا چنگ بزنید. و حبل خدا همطور که امام زین العابدین میفرماید قرآنه، همطور که امام علی در نهج البلاغه میفرماید قرآنه. و قرآن دوباره میفرماید در سوره آل عمران آیه 101 و من یعتصم بالله، هر کسی که به خدا چنگ بزنه. نگفت خدا رو نمیشه شناخت، بعد از راه امام رفت، بعد از راه عیسی رفت، بعد از راه نمیدونم عیسی خداش بکنی. خب من یعتصم بالله، هر کسی که به خدا چنگ بزند. چطوری چنگ بزند به خدا؟ به کتابش، به سخنش. فقد هدی الی صراط مستقیم، به راه راست هدایت شده. خب این معنا کاملا درسته. بعد از اون میبینیم که یکی از زندیقهای امام تراش که قبلا هم راجع به ساختن امامت نقشی داشت، هشام بن حکم، که قاضی عبدالجبار همدانی
اختراع جعل نمودن عقیده اسمت را به ایشون نسبت میده، یکی از شیعیان ازش میپرسه که اسمش حسین اشقره، میگه که این سخن شما معنیش چیه که ان الامام لا یکون الا معصوما، امام جز معصوم نمیتونه باشه. هشام میگه اینا ببینید این باندهای بازیگر چطوری با عقل بازی میکنند، یواش یواش، اندک اندک، پله پله، استپ با استپ. میگه من از ابو عبدالله یعنی جعفر صادق سوال کردم، فرمود که معصوم هو الممتنع بالله من جمیع محارم الله، معصوم کسی است که از جمیع محارم الهی به خدا پناه ببرد. خب این معنای خوبیه. و قال تبارک تعالی و من یعتصم بالله فقد هدی الی صراط مستقیم. این سخن و معانی الاخبار در صفحه 132 و بهار الاکاذیب مجلسی در عنوان بهار الانوار در جلد 25 صفحه 194 و 195 میاره. یک امام تراش دیگه که اسمش ابو امیره میگه من از هشام بن حکم در ایام همنشینی خودم بهتر از این سخن که میگه امام معصومه نشنیدم، و اونی که امام همه راه های گناه روش بسته. خب نگاه کنید چطوری داره تغییر میکنه. اول سخن زین العابدین نگاه کنین، معصوم اونه که به کتاب خدا چنگ بزنه. الان اومده یه ذره تغییر میکنه. امام کسی است که منافذ گناه، راه های گناه روش بسته بشه، حرص، حسد، غضب، شهوت، نمیدونم، تمام اینها از امام منتفیه. امام اینا رو نداره، نمیتونه گناه بکنه. اینو بهار الانوار مجلسی زندیق در جلد 25 صفحه 199 و 193 میاره. 192-93. ابن بابویه در کتاب خصال خودش 1315 میاره. معانی الاخبار صفحه 133، صدوق هم صفحه 375 تا 76. بسیار تا حالا درسته که این معنا درش غلو وجود داره، نسبت به سخن امام زین العابدین حرفاش فرق میکنه، یه خود اومده افراطی شده، میگه که امام نمیتونه گناه بکنه. خود امام الان سخنان علی ابن ابی طالب رضی الله تعالی عنه رو براتون میخونم که نه، میگه من بالاتر از اشتباه نیستم در نهج البلاغه، ولی با این حال هم هنوز به غلو و افراطی که مجلسی ازش صحبت میکنه که تشیع را در آخرین مرحلهش گرفتار این مخمسه کرد، این غلو نیست. برای که مجلسی و امثال مجلسی میگن که کلام امام، خود کلام امام وحی، خود سخن امام وحیه، درست مثل حرف پیغمبر، هیچ باطلی رو درش راهی نیست، هیچ عوارض بشری مثل سهو، فراموشی، غفلت، هیچ ضعفی که به بشر میاد به امام نمیرسه. یعنی چی؟ اینجاست که این صفات خداونده، صفات خدا رو میدن به انسان ها. وقتی بنده میگم اینها امام پرستند و خدا پرست نیستند، یعنی همین، یعنی صفات خدا را میگیرن از خدا میدن به انسان ها، و این بزرگترین دزدی تاریخه که روحانیت مسیحیت با
حضرت عیسی علیه السلام کرد و روحانیت رافضی مدعی تشیع با اهل بیت کردند که صفات خدا را گرفتند و به مردگان دادند. چه دزدی بالاتر از این، چه جنایتی بالاتر از این، و چه ظلمی بالاتر از این، و چه تحریفی بالاتر از این. نتیجه این تحریف ها دقیقاً در ایران شرک زده و ولایت زده ما همون شده که در قرون وسطای مسیحیت در میان اروپاییان بود. خب اینجا همچنان که ملاحظه می‌فرمایید امام نمیتونه بنا تعریف مجلسی نمیتونه معصیت بکنه، مجبور از طرف خداوند که همیشه طاعت‌ها رو انجام بده، مجبوره که از گناهان دوری کنه. این چنین آفریده شده، فرشته آقا فرشته. خب این مکلف نشد که، این انسان نشد که. به قول علی شریعتی اینها را از دایره اسوه بودن خارج کردن یک جنایت نیست؟ دوباره وقتی کسی مجبور به این فعلها باشه، همچنان که دکتر ناصر القفاری میگه، این دیگه تعارض داره با اختیاری که شیعیان از معتزله به ارث برده‌اند. معتزلیان میگن که قائل به عقلگرایی افراطی و اختیار افراطی هستند، تا حدی که میگن انسان خودش خالق افعالشه. معتزلیان میگن که قائل به عقلگرایی افراطی و اختیار افراطی هستند، تا حدی که میگن انسان خودش خالق افعالشه. انسان خودش خالق افعالشه. یه نفر معتزلی که میدونین اولین تفتیش عقاید در اسلام در زمان معتزلیان شروع شد، همونهایی که امروز آقای سروش عرض به خدمت شما آرزو میکنه که اونها شکست نمیخوردن، تا از طرف دیگه خودش چنان گرفتار ولایت شده، همون ولایتی که خمینی میگه که به خمینی دهنکجی میکنه که تازه شما منانش نشناختین. قرآن رو زبان پیغمبر میدونه، قرآن رو از پیغمبر میدونه، نه از خدا. ببینید که ولایت چه جنایت بزرگیه، افراط در این معانی که هر کس به جز مصطفی ره گزید که هرگز به منزل نخواهد رسید. و خب معتزلیان که سلف شیعیان امامی اثناعشری در علم کلام هستند، معتقدند که انسان خودش خالق افعال خودشه. یه نفر همین حرف داشت میزد، تبلیغ میکرد از معتزلیان، یه نفر عامی رفت تو جلسهش گفت شما خالق افعال خودتید؟ گفت بله، همه انسان ها اینطوری. گفت باش، شما وقتی ببخشید این حرف میزنم، گفت وقتی دستشویی میرید، وقتی که قضای حاجت کردی بول نکن، فقط غایت بکن. این همینجوری مد چیکار بکنه؟ ببین انسان چقدر ضعیفه. یک عامی جوری واقعا در حیرت من چطوری جوابش بده. انسان نمیتونه این کارو بکنه. غایت بدون بول ممکن نیست. و به هر حال یعنی نه، اینا میگن انسان خالق افعال خودشه. خب این نشون میده که عصمت را قبل از اینکه از معتزلیان متأثر بشن ساخته‌اند، چون معتزلیان در قرن سوم بودن، در زمان عباسیان، و حتی تفکر عصمتشون هم از اعتزال مثل لطف الهی و نمیدونم مثل اختیار انسانی متأثر شده.
ولذا مفید که از این مصطلحات مفیدشون البته به قول احسان الله ظهیر که در سال 413 هجری یعنی در قرن پنجم فوت کرده، میگه که اسمت لطفی است که این کلمه لطف، اختیار، اینا از مصطلحات معتزله. همونطور که عرض کردم در علم کلام تا امروز امامیه اثناعشریه از معتزله متأثره و یک زمانی هم اخباری صرف بودن، دو آتشه که هر که اجتهاد میکرد میگفتن اتهامش میدادن که شما سنی شدید. چرا میخوام نشون بدم؟ میخوام بگم که این مذهب همیشه دارای افراطه. مشکل اینجاست، افراط و تفرید. و مفید میگه که اسمت لطفی است که خداوند به ائمه میکنه تا اون از معصیت باز داره و از ترک طاعت با وجودی که قدرتشو داره باز داره. چون اینجا میخواد بین معتزله اعتزال و بین آزادی اعتزال و بین عقیده اسمت جمع بکنه. چطور لطفی کنه؟ میخواد از آزادی معصیت یا باز داره یا از آزادی عبادت. پس آزادی نشد، تا جمع شد. میگه که معنی اسمت این نیست که چون میخواد توافق ایجاد کنه بین اعتزال و بین اسمت. معنی اسمت این نیست که امام مجبور به ترک طاعت باشه، بلکه این لطفی است که خداوند بهش میکنه. خب اینا مصطلحات معتزله. خب دوباره میرسیم جلوتر، مرحله‌ای که راجع به اسمت. در این مرحله، در مرحله سوم، به نفی معصیت هم اکتفا نمیکنه، از این هم تجاوز میکنه. در قرن چهارم ابن بابوه قمی شیعی که در سال 381 هجری فوت کرده، در کتاب خودش، کتاب اعتقادات که دین امامیه نامیده میشه، میگه که اعتقاد ما درباره ائمه اینه که اونها معصومن، از هر عیبی پاکن، هیچ گناهی انجام نمیدن، نه صغیره نه کبیره، و هر اون چرا که خداوند بهشون دستور داده انجام میدن و در تمام احوالشون معصومن. هر کی اونها رو نشناسه، جاهل به اونها باشه، کافره. گفته میشه که خواب یوسف در ظرف 40 سال تا 80 سال تعبیرش طول کشید. این خوابی رو که در کودکی دیده بود، در 9-10 سالگی، بعضی گفتن 40 سال بعد رخ داده، بعضی گفتن 80 سال، یعنی در عمرش. خواب نیک معمولا مدتش طولانی میشه، برعکس خواب بد. خواب بد زود انسان نتیجهشو میبینه. این هم از رحمت خداونده، برای که خواب بد رخ میده، شری باشه یا چیزی باشه رخ میده، تمام میشه. برای که اگه ادامه داشته باشه انسان دیوانه میشه، هزاران خیال به سرش میزنه. و شر جز به یک صورت نمیاد، لیکن خیر به صورتهای متعدد میاد. حتی مدعی شدن اکاذیب بزرگ، دروغ‌های بزرگ که چشم عوام خیره میکنه، ساختند که پیامبر اسلام 120 بار به آسمان رفت. ای بابا، قرآن که یک بار بیشتر رو نمیگه.
ببین با این روایت هاست که با قرآن از معنی کلن میندازه و مورد مسخره قرار میده. نعوذ بالله. 120 بار به آسمان رفت. هر باری که میرفت خداوند او را دعوت به ولایت علی و ائمه بعد از او کرد و بیشتر از فرائض، بیشتر از شعائر دین. ابن بابوی خصال صفحه 600 و 601، بحر الانوار 2369. و باز مدعی میشند که به هیچ چیزی مثل ولایت تأکید نکرده و مردم به هیچ چیزی پشت پا نزدند مثل ولایت. بحر الانوار 2369. و با این زلالت هاست، با این اکاذیب، با این ترفند هاست که یکی از مراجعشون، همون هادی تهرانی، در این اصل میگه که مهمترین چیزی که، عظیمترین چیزی که انبیا برش برانگیخته شدند امامته. اعوذ بالله. ببینید چطوری ریشه توحید رو زدن، ریشه لا اله الا الله محمد رسول الله زدن، جاشو امامت و وصایت و ولایت گذاشتن. و مردم عوام چی میدونن؟ مردم فکر میکنند که نه درسته. این منزلت امامت در نزد امام تراشانه، لیکن نباید پرسید که سند و دلیل و مدرک این زعم و این وهم و این پندار و این توطئه در کجاست. کتاب عظیم اسلام، سند عظیم اسلام قرآنه که در جلوی ماست، درش تحریفی راه نیست، باطلی را درش راهی نیست. و این کتاب مرات و مرات، بارها و بارها ارکان اسلام رو ذکر میکنه، شهادتین رو ذکر میکنه، نماز رو ذکر میکنه، روزه رو ذکر میکنه، زکات رو ذکر میکنه، حج رو ذکر میکنه. پس چرا از این امر مهم که همه انبیا برش برانگیخته شده اند و مهمترین چیزی است که به قول هادی تهرانی انبیا برش برانگیخته شده اند ازش خبری نیست؟ این سوالی نیست که هر عاقلی باید از خودش بکنه. مگر کتاب مسیحیان انجیل نیست، اناجیل نیست؟ مگر کتاب یهودیان تورات نیست؟ و کتاب مسلمان ها هم خیلی واضحه که قرآنه. چطور شد که در قرآن از این مسئله مهم که همه انبیا برش برانگیخته شدن ازش هیچ خبری نیست و بلکه بر ضدش هست؟ ما لکم من دون الله من ولی. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. ای پسرکم، ای پسر جانم، خواب تو بر برادرانت مگو، قصه نکن که نیرنگی بزرگ، نیرنگی سخت برای تو به کار میبرند، توطئه میکنند. این بدون تردید که شیطان بر انسان دشمنی است آشکار و فراگیر. این سپارش رو حضرت یعقوب به فرزند نورس شیرین زبان خودش میکنه. با اینکه یک خانواده از یک درخت و ریشه، از یک اصل تشکیل میشن، لیکن باز هم تنافر و تزاحم و خصومت و چشمی و حسد در میانشون بیشتر از اجانبه.
به چند جهت. علتش چیه؟ اولا در منافع با همدیگه شریکن، در واقع مزاحم همدیگه هن. بر سر یک سفره میشنن و به یک نقطه همشون طمع دارن که اون ارث پدری باشه مثلا. دومی که چه بسا که کثرت معاشرت اونها را از یکدیگر ملول بکنه، آزرده بکنه. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. این سخن انسانه. اگه ابتلاش کنه پروردگارش اکرامش کنه، نعمت بهش بده، میگه خدا منو اکرام کرده. این اکرام اگر هدایت نباشه اکرام نیست. اگر هدایت داشته باشید، خداشناس باشید، در راه خدا این نعمت ها رو مصرف کنید، بله این اکرامه. برای که مالو در اون وقت در طاعت خدا خرج میکنید. این مال میشه توشه‌ای برای آخرت. اینجا مال نعمت میشه. همسر صالح میشه نعمت، به شرطی که خداشناس باشه، با حجاب باشه، اهل نماز باشه، مطیع همسرش باشه. این نعمته. و اگر هدایتش به دست تو باشه، به دست شوهر، بی نماز بوده نمازیش کرده، این نعمت یک تا ابد برات نوشته میشه. اما اگر چنین نباشه شقاوت دائمیه. فرزندی که پدر تربیتش کرده و موفق شده نعمته، اما وقتی اهمالش کرده همین فرزند روز قیامت میگه که ای خدایا من داخل آتش نمیشم مگه که پدرم قبل از من ببری، چون من رها کرده، منو تربیت نکرده. از اتمام نعمت ها در دنیا همسر صالحه، فرزندان نیکه، منزل بزرگه، ماشین خوبه، رزقش که در شهر خودش باشه. لیکن همه این نعمت های دنیا اگر هدایت همراه نباشه، خداشناس نباشه، موحد نباشه، هیچ ارزش نداره. بلکه خداوند مال دنیا رو به دوست و دشمنش میده. قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک. ای فرزندم، ای پسر جان، ای پسرکم، خواب تو بر برادرانت قصه نکن که برات توطئه میشنند. همانا شیطان بر انسان یک دشمن واضح و سرسختیه. وقتی که قرآن کریم یه سخنی رو میاره از پدر به فرزند، میگه یا بنیه. خب این پسرکم یا پسر جان، این خطابیه که درش مهربانی وجود داره و دلالت بر این میکنه که پسر بر قلب پدرش خیلی نزدیکه. بنی تصغیر ابنه، مثلا شما در فارسی میگیم پسر، پسرکم. اما وقتی که قرآن کریم سخنی رو نقل میکنه از پدر راجع به پسر، از پدر به پسر اولی، از پدر راجع به پسر،
اینجا میفرماد ابنی، فرزندم. مثلا وقتی خداوند راجع به نوح علیه السلام علیه و نبینا السلام حرف میزنه، نوح راجع به فرزندش که کفر رو بر ایمان ترجیح داده، پس هدایت اولا دست خداست. پیغمبران نمیتونن هر که را خواستن هدایت کنن. هدایت پیغمبران راهنماییه. و این مسئله، این توطئه بزرگ به این معنای سبعیش در ابتدای اسلام مخفی بود و گروهک های سری، تیم های مخفی از دولت های شکست خورده اون زمان، از فرهنگ های و قدرت های شکست خورده اون زمان این تیم ها را ایجاد کردند و برای شکستن ارکان قدرت اسلامی و خلافت اسلامی این تیم ها شروع کردند به نشر این عقاید. ولذا برای اولین بار که در عهد خلافت راشده بوی این موضوع برده شد، خود حضرت علی رضی الله تعالی عنه موضعی بسیار شدید و روشن گرفت و عبدالله ابن سبا مشهور به ابن سودا را و دیگران را محاکمه کرد و کسانی رو که براشون ثابت شد که درباره او غلو کردند اونها را سوزاند و کسانی که از در پشت پرده بودند و ثابت نشد مثل خود ابن سبا تبعیدش کرد به مدائن که بعدها دوباره من سراغ این توطئه بیشتر خواهم آمد. و این موضوع رو قمی در المقالات والفرق صفحه 20، نوبختی در فرق و شیعه صفحه 22 و 23 و رجال کشی صفحه 107 میاره که اونا میگن که علی اونو کشت. این تیم توطئه گر، این هسته های مخفی همیشه مخفیانه به این کار دعوت میکردند و بعد از علی سربلند نکردند. دیدند که در زمان علی، ببخشین، دیدند که علی موضوع شدیده، با وجودی که علی در عهدی بود که عهد فتنه بود، عهدی بود که جنگ داخلی بود و دوباره در عهد امام رضا علی رضا علیه السلام سر بلند کردند و مدعی شدند که ولایت خداوند اونو مخفیانه به جبرئیل گفته. همیشه مخفیانه، مخفی کاری اساس کاره و جبرئیل مخفیانه به محمد رسونده و محمد مخفیانه به علی گفته و علی هم به هر کسی که خواسته مخفیانه بهش گفته. بعد شما اونو چرا پاش میکنید؟ اینو مازندرانی در شرح جامع جلد 923 نقل میکنه. فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. ای پیامبر، خداوند جل جلاله با اون عظمتش، با اون قدسیتش، به پیغمبر عظیم الشانش که سرور جهانیان است، تاجدار رسول است، بهش می‌فرماید که مژده بده به کسانی که چنین صفاتی دارند، مژده بده به کسانی که سخن را میشنوند
و بهترینش را برمیگزینند. چشمداری تو ز چشم خود نگر، منگر از چشم آخوند سفیه بی هنر. گوش داری تو ز گوش خود شنو، گوش گولان را چرا باشی گرو، گوش دیگران را چرا باشی گرو. چون قرآن بهترین سخن است که این حرف میزنه که چنین بشارتی به انسان ها میده. اگر بهترین سخن نمی بود چنین ادعایی نمیتونست بکنه. قال یا بنی، یعقوب به فرزند دلبندش یوسف علیه ما ولا نبینا الصلاة والسلام، اینا قافله ساران راه توحیدند. همه پیغمبران همهشون مسلمان بودند. امروز دین به حدی از غربت رسیده که یهودی نمیدونه که همه پیغمبرانش مسلمان بودن. عیسی پرست غالی نمیدونه که عیسی علیه السلام مسلمان بوده. بسیاری از مسلمانانی که از اسلام خبری ندارن این چنین فکر میکنن، نمیدونن، در صورتی که قرآن مالا از اینکه این همه پیغمبران گفتن ما مسلمانیم. و وارثان اینها فقط مسلمانان راستین، یعنی سواد اعظم مسلمانان. اگر این ولایت تکوینی دروغی را که غالیان امام تراش از خمینی تا کلینی به ائمه‌ای که خود اهل سنت و جماعت بودند، اهل توحید بودند، اهل قرآن بودند داده اند، درست می بود، خب پیغمبران هم چنین ولایتی باید می داشتن. وانگهی انسان عاقل، انسان مسلمان باید عقیدهش از قرآن بگیره. کجای قرآن از ولایت تکوینی و غیر تکوینی حرف زده؟ بی معنایی که غالیان امام تراش ادعا میکنند. پس نوح نتونست فرزندشو هدایت کنه. حضرت محمد ابن عبدالله تاجدار رسول، سرور عالمیان، پیشنماز پیغمبران در آسمان، نتونست عموی خودشو هدایت کنه، نتونست ابو طالب هدایت کنه. در لحظه مرگش بهش میفرماید که شهادتین بگو تا من روز قیامت برات شفاعت کنم با این کلمه. این همه مهربان بود پیامبر براش، برای اینکه براش خدمت کرده بود. مقصود این که هدایت دست خداونده. چرا؟ برای دلها دست خداونده. اما صوفیان و شیعیان و بقیه غالیان که آقا دلها رو شیخ کباب میکنه، اینجوری میچرخونه، نمیدونم هر جو بخواد تصرف میکنه، ورزه همه بت پرستی ها رو آوردن وارد اسلام کردن. تصور پیش شیخ و نمیدونم یا غوث مدد و یا پیر مدد و یا امام مدد و یا کفت زهرمار مدد و اسلام رو آلوده کردن با این یهودیت و مسیحیتی که وارد اسلام کردن. ببخشید، یعقوب یوسف خطاب قرار میده علیه مولا نبی الصلاة والسلام. فیکیدو لک کیدا، برات توطئه میچینند. یکیدو لک، نمیگه یکیدوک.
و این خودش از آثار نبوت یعقوب علیه السلام که بر زبانش جاری میشه. یعنی که فرق بین دو عبارات، این که بگه یکیدوک یعنی یه شری بر علیهت میکنن که این شر بهت میرسه، اما وقتی بگه یکیدو لک همچنان که اینجا فرموده یعنی که شری بر علیهت میکنند لیکن شرش بهت نمیرسه. این کید، این مکر به نفعته، به ضررت نیست. چه مصیبت هایی که در بطنش نعمت ها وجود داره. کذالک کدنا لیوسف، در آیه 76 بعدها خواهد اومد که این چنین بود که برای یوسف، یعنی به مصلحت یوسف این توطئه کشیده بود، مصلحت یوسف قرارش دادیم. برای کارها هم دست خداونده. وقتی که یوسف خوابشو بر پدرش ذکر میکنه، پدر چیکار میکنه؟ به مصلحت یوسف نگاه میکنه و راهنماییش میکنه. اما اگه این خوابو بر برادرانش میگفت، چه بسا که صفات بشری به سراغشون میومد، حسد میورزیدن و همین چیز هم رخ داد. ممکنه کسی سوال کنه خب چرا به خاطر یک خوابی که دیده حسد بورزن؟ این که بیداری نبوده که، مثل زندانهای جمهوری اسلامی که به خاطر دیدن خواب مردم عذاب میکنن. یه بچه بود به نام طباطبایی، این پدرش خواب دیده بود، خامنه ظالمه، اصلا صحنه حذفش کردن. دوباره چرا به خاطر خوابی که دیده که آقا خورشید و ماه و 11 ستاره دارن منو سجده میکنن، به خاطر این چرا حسد بهش بورزن؟ اینجا مسئله مهم اینه که حتما خود یعقوب علیه السلام که علم تعویل خواب میدونست، این خودش یک علم مستقلیه و فهمید که این یک خبری که در آینده رخ خواهد داد و حتما یعقوب میدونه که برادران یوسف یعنی فرزندان دیگرش هم تعویل این خواب میدونن. وقتی که مقصودشو بفهمند اون موقع برادر کوچک ما پیغمبر شده، ما همجوری هستیم، یعنی چی؟ براش توطئه میکنن. یعنی همین یک جمله نشون میده که خود یعقوب تعبیر خواب میدونست، میدونه که فرزندانش هم تعبیر خواب میدونن و لذا بهش حسد میورزد و لذا یوسف نصیحت میکنه. و برادران یوسف که اینها از اسباطن، پیغمبرزاده، در اول شروع کردن که یک انتقام بزرگ ازش بگیرن. چرا پیش پدر ما محبوب تره؟ اقتلوا یوسف، به هم دیگه گفتن که یوسف رو بکشید. خب بعد از اون از این درجه پایین اومدن، گفتن که نه، درسته که پیش پدر محبوب تره لیکن کشتن سودی نداره. او اطرحوه ارضا یخلو لکم وجه ابیکم، یه جای تبعیدش کنی، یه دور درازی ببریدش که از جلو چشم پدرتون غایب بشه. وقتی میخواستن دور سرزمین دوری ببرن تبعیدش کنن، پناه بر خدا از حسد، باز متردد شدن. گفتن نه بابا، توی گوداری بندازیمش،
یه قافله میاد این رو چاهی بندازه بهش که قافله میاد این رو با خودش میبره، خدا تو رو کجا ببره، مهم اینه که از پیش شما دور بشه. این دلیل بر چیه؟ والقوه فی غیابة الجب یلتقط بعض سیاره. این دلیل بر اینه که این حب انتقام از کشتن به تبعید کردن به چاه انداختن کم کم داره، همه اینا به خاطر حسد و غیرته، ولی کم کم داره تنزل میکنه. حتی بعضیاشون فکر کردن که نجاتش بدن. این نشون میده که اینا در اصل خیرن، با شرارت نیستن، لیکن اینجا اشتباه کردن، یه شیطان فریبشون میده. در این آیه شریفه وقتی میفرماد که ولا تقصص رؤیاک علی اخوتک فیکیدوا لک کیدا، کید چیه؟ مکر، کید، فریب، یه نقشه که مخفیانه بر علیه چیده میشه، نمیتونه جلوش وایستی. چه کار میکنی؟ چیزی نمیبینی. خب این کید و مکر معمولا از ضعفاست، بلکه انسان قوی قدرت رو در رویی داره، اونی که ضعیفه مخفیانه کار میکنه، در جلوت میخنده پشت توطئه میچینه. ولذا قرآن میفرماید که کید زنان بزرگه. چرا؟ برکه ضعفشون بزرگه. عموما الان استثناءات رو بذاری کنار. و در آخر این آیه قرآن میفرماید که ان الشیطان للانسان عدو مبین، همانا شیطان برای انسان یک دشمن واضح و تمام عیاره. مبین به هر دو معنا گفته میشه، هم واضح و هم تمام عیار، یعنی از هر طرف انسان احاطه میکنه. خب این دشمنی شیطان برای انسان های مؤمن که واضحه. چرا؟ برای شیطان به خاطر انسان از جنت طرد شد. ابو جعفر رضی الله تعالی عنه میگه که اینا میارند البته که در حکمت آل داود هست که مسلمان باید مالک نفسش باشه و لا تذیعوا حدیثنا، سخنان ما را منتشر نکنی. همه یه حدیث رو ساختگیه، آل بیت برتر از این که چنین باشن. ولی این نصوص، این توطئه ها، این پروتکل ها، همچنان که قبلا هم براتون پروتکل 50 ساله ولایت فقیه رو خوندم که در جلسات آینده کاملش رو خواهم خوند. این پروتکل ها همیشه اصرار بر این میکنه که مواظب باشین سخن و ولایت رو ظاهر نکنیم، بین مردم منتشرش نکنیم. آیا هیچ نبیی بوده که پیامبریش مخفی باشه، دعوتش مخفی باشه، به مردم اعلام نکنه؟ و فرقش با فراماسوری چیه؟ و در عهد طلایی اسلام ما میبینیم که هیچ سخنی نه از ولایت و وصایت و ولایت فقیه و امامت و به این معنایش ازش خبری نیست. اما امام تراشان چطوری تعلیلش میکنن؟ میگن چون تقیه شدید بوده تقیه همیشه خوب پناهگاهی درست کردن. چون تقیه شدید بوده، در عصر خودشون ائمه همیشه توصیه به کتمان کردن، یعنی بخوای نخواهی باید دشمنی ایجاد بشه. خب
آقا اگه ائمه تغییر میکردن چرا میتونن ولی عهد میشدن؟ خود امام رضا ولی عهده، ولی عهدم تغییر میکنه. اگه تغییرش خیلی اونقدر شدیده انسان نمیره ولی عهد بشه، میره مخفی میشه. اینجا وقتی خداوند میفرماد که لقد كان في يوسف و اخوته آیات للسائلین، هر روز از زندگی یوسف و از این داستان یک آیه و همین قصه با همه تفاصیلش آیه بلکه آیاته. و در قرآن کریم از شما میبینیم که خداوند آیه های متعددی رو ذکر کرده، از جمله معجزات. و جعلنا ابن مریم و امه آیه، ما فرزند مریم یعنی عیسی علیه و نبینا السلام و مادرش رو یک آیه قرار دادیم، با وجودی که هر دوشون یک آیه جداگانه هستند. مریم یک آیه جداگانه، یوسف جداگانه، عیسی جداگانه. ولذا شما میتونید داستان یوسف و کلا یک آیه بنگرید با همه مناظرش، یا اینکه هر کدوم از منظراش یک آیه، یک نشانی. اگر این ولایت تکوینی دروغی را که قالیان امام تراش از خمینی تا کلینی به ائمه‌ای که خود اهل سنت و جماعت بودند، اهل توحید بودند، اهل قرآن بودند داده اند درست می بود، خب پیغمبران هم چنین ولایتی باید می داشتن. وانگهی انسان عاقل، انسان مسلمان باید عقیدهش از قرآن بگیره. کجای قرآن از ولایت تکوینی و غیر تکوینی حرف زده؟ بی معنایی که قالیان امام تراش ادعا میکنند. پس نوح نتونست فرزندشو هدایت کنه. حضرت محمد ابن عبدالله تاجدار رسول، سرور عالمیان، پیشنماز پیغمبران در آسمان، نتونست عموی خودشو هدایت کنه، نتونست ابو طالب هدایت کنه. در لحظه مرگش بهش میفرماید که شهادتین بگو تا من روز قیامت برات شفاعت کنم با این کلمه. ولی اون گفت که نه، من بر ملت ابی طالب میمیرم. ابو طالب بالا سرش وایستاده و این همه مهربان بود پیامبر براش، برای اینکه براش خدمت کرده بود. مقصود این که هدایت دست خداونده. چرا؟ برای دلها دست خداونده. اما صوفیان و شیعیان و بقیه قالیان که آقا دلها رو شیخ کباب میکنه، اینجوری میچرخونه، نمیدونم هر جو بخواد تصرف میکنه، ورزه همه بت پرستی ها رو آوردن وارد اسلام کردن. تصور پیش شیخ و نمیدونم یا غوث مدد و یا پیر مدد و یا امام مدد و یا کفت زهرمار مدد و اسلام رو آلوده کردن با این یهودیت و مسیحیتی که وارد اسلام کردن. همین توطئه چینان، همین هسته های ویرانگر، همین کذابان بر اهل بیت اومدن عقیده ای دیگه تراشیدن به نام تقیه، تا بدین وسیله بتونن هرچی از افکار و اندیشه هایی که در میان اقوامشان قبلا بوده
اینها رو در قالب اسلام به نام آل بیت منتشر کنند. پس این دومین مرحله توطئه مافیاهای ولایت سازه و کشی که از کتب مهم رجالی امامیه هست، بلکه مهمترین کتابشونه، میگه که اولین کسی که این سخنو منتشر کرد که امامت ولایت، همین ولایت فقیه یعنی دیگه، اون موقع خب امام فقیه بود، اسم عوض شده، مخصوص افراد معینی از آل بیت شخصی است به نام شیطان الطاق که اونو مؤمن طاق می نامن. و وقتی که زید ابن علی، حضرت زید ابن علی علیه السلام کسانی فرستاد تا حقیقت این شایعه رو بدونن و یکی رو آورد و گفت که به من رسیده که به من این خبر رسیده که تو گمان میکنید که در آل محمد امامی هست که طاعتش فرضه. شیطان الطاق گفت بله. و پدرت علی ابن حسین یکی از اونها بود. عجب. گفت که چطور پدرم لقمه گرم و سرد میکرد و میذاشت تو دهن من، و آیا از گرمی لقمه بر من میترسید و از گرمی آتش جهنم بر من نمیترسید که به من خبر نده و به تو خبر بده؟ مکر این شیطان الطاق رو ببین. بهش گفت که اون کراهت داشت از اینکه به تو خبر بده و تو قبول نکنی و کافر بشی. جواب ها رو نکن، جواب پنبه‌ای آبکی. و اون موقع تو مورد شفاعت قرار نمیگیری. لا والله فیک المشیه، یعنی امامت زورکی. میخواد اونو چکار کنه؟ به زور امامش کنه که بعد در گردش بشینه و بخوره. این موضوع رو رجال کشی صفحه 186 نقل میکنه. در برادران و خواهرانی که از یک پدر و مادر ثروتمند باشن، وقتی اینا در این خانواده وجود میان، خب بدون شک اینا در منافع بیشتر با هم دیگه رقابت دارن، تزاحم دارن. اما اولاد یک فقیر گمنام نه، اینجوری نیستن. فرزندان یک ثروتمند، یک حاکم، غالبا با هم نزاع دارن و گاهی حتی شیطان در میانشون جنگای خونین برپا میکنه به خاطر ریاست، به خاطر ثروت پدر، به خاطر اینکه کی وارث پدر بشه. حضرت یعقوب پیغمبری بزرگه، لیکن صاحب ریاست روحانیه، شیخ عشیره خودشه و از همه مهمتر وارث حضرت ابراهیمه، سرمایه و حشم و خدم داره. خب و فرزندانش هم همه امید جانشینیشو دارن و همه سعادت و وضع زندگی خود رو هم در واقع در پرتو همین توجه پدر میدونن. خب الان میبیند که این پدر که این همه مورد امیدشونه به کودک زیبای شیرین سخن خود یوسف دل داده، شب روز باش انس میگیره و اینم طبیعیه چون پیرمرده و یوسف هم کوچکترینشونه. اونا میگن مبادا ریاست روحانی وراثت ابراهیمی به این فرزند کوچک منتقل بشه، مبادا در میان قبیله جانشین پدر بشه
و هر بار که آثار نبوغ، آثار عظمت، زیبایی جمالش بیشتر ظاهر میشه، برای برادران خطر بیشتری وجود داره، بیشتر احساس خطر میکنن. بشرن. کتاب امامیه میگن همین آقای هشام که یکی از توطئه‌گران ایجاد کننده مافیای ولایته، در دامن بعضی از زندیقها پرورش یافته. در رجال کشی هست که رجال کشی صفحه 278 که هشام از غلام‌های ابو شاکر بود و ابو شاکر زندیق بود. اگرچه الان اخیراً عبدالحسین موسوی، این کذاب بزرگ، در کتاب مراجعاتش که آیت الله برقی کتابچه‌ای بر علیهش نوشته و بهش ریشخند میزنه، میگه که نه، این حرفا برای شام درست نیست. ولی خلاصه مطلب این که هشام بن حکم و شیطان و طاق و هسته های زیر زمینی پیروانشان اینها بودند که، این سخن رو لطفاً خوب بشنوید، اینها بودند که نظریه خاخام ابن سبع را در مورد وصایت درباره علی علیه السلام که مورد محاکمه او قرار گرفت دوباره زنده کردند. این الفتنه کانت نائمه لعن الله من ایقظها. فتنه چون آتش زیر خاکستره، لعنت خدا بر کسی که اونو زنده بکنه، و لعنت خدا بر این ولی فقیه و اکرها و نکرهاش که این فتنه ها رو زنده کردن. و او بود، این توطئه‌گران بودند که نظریه ابن سبع را زنده کردن و اونو ابن سبع توقف کرده بود به خود علی و اینها تعمیمش دادن بر افراد معینی از آل بیت. و اون چرا که بر بعضی از آل بیت از مصائب نازل شده بود، مثل کشته شدن، به شهادت رسیدن حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنه، این عواطف و احساسات مردم را ازش سوء استفاده کردند برای رسیدن به اهداف شوم خود، تا اینکه با این هدف ها تونستن قدرت اسلامی رو ضعیف کنند. و این عقیده حصر امامت بعداً به افراد معینی در کوفه رسید به وسیله تیم هشام و شیطان و طاق، و اونها می رفتن پیش امام جعفر صادق سوال می کردن و او به شدت منکر می شد. خداوند صادقترین ها را، راستگوترین ها را، بهترین ها را، زیرکترین ها را خداوند انتخاب میکنه برای نبوت و هر کارش با حکمته. شما وقتی معلم دانا رو میبینید که در سر کلاسش دانش آموزاش رو نگاه میکنه، یک یک بچه ها رو نگاه میکنه، اونی که اخلاقش از همه بهتره، اونی که مؤدبتره، اونی که زیرکتره، اونی که درک فهم بیشتری داره، اونی که بیشتر درس میخونه، اینو برمیداره مبصر کلاسش میکنه. آیا ما میتونیم بگیم که انتخاب
این معلم، گزینش این معلم که فلان شخص و فلان دانش آموز رو برگزیده برای مبصری، این همجوری اتفاقی بوده بدون هیچ چیزی ناگهانی بوده؟ هرگز. این یک انتخابه. آیا میتونی بگیم که این مبصری یک هبه من از طرف معلمه؟ بله و نه. بله برای که او انتخابش کرده، نه برای که خودش صفاتی داشته. چرا اینا رو انتخاب کرده؟ برکه از دیگران برتره، درسش بهتره، اخلاقش بهتره، اجتماعی تره. و کذالک یجتبیک ربک. این چنین است که خداوند تو را انتخاب کرد. خب اینا چه حالی خواهند داشت؟ فرزندان یعقوب هرگاه که برکت و وصایت خودشونو در حق یوسف اجرا کنه، پدر یعنی، و این برادران رشید زحمتکش اینا محروم بشن، این پدر بزرگوار باید کاری بکنه که حس برادرها تحریک نشه. و بزرگترین محرک برادرانش هم همین خواب یوسفه که اگه منتشر بشه باعث دشمنی بین برادران میشه. ولذا حضرت یعقوب علیه و نبینا صلی الله هم همین کار رو میکنه. فوراً به یوسف میفرماد که ای فرزند عزیزم، مبادا خواب خودتو برای برادرانت بگید، به این سبب که اگه بهشون بگید در بارت فکر بد میکنن، برات درد و رنج درست میکنن، گرفتار میکنن، بخصوص که شیطان وسوسه میکنه. شیطان در کمین آدمه، فتنه رو دامن میزنه. هر که ائمه رو نشناسه کافره. آقا یا درستش کنه. جهل به ائمه جهل به کفره. و هیچ مذهبی در اسلام مثل رافضیان و خوارج تکفیری نبوده و تکفیریان داخل اهل سنت هم از اونا متأثرن. میگه که اعتقاد ما اینه که اونها موصوف به کمال و تمامند و اولین و آخرین علم رو هم دارن از خودشون و از دیگران. هیچ چیزی از نواقص را درشون راهی نیست، نه گناه و نه جهل. کتاب اعتقادات صفحه 108 و 109. در اینجا در مرحله سوم اول زین العابدین، بعد عرض به خدمت شما آمدیم پیش هشام بن حکم، بعد ابن بابویه، مجلسی جلوتر میاد. در اینجا معصیت ازشون نفی میکنه، جهل ازشون نفی میکنه، نقص ازشون نفی میکنه، کمال مطلق رو درشون قائل میشه و کسانی را که اینو نشناسن هم اونها رو کافر میکنه، تکفیر میکنه. این یک مرحله دیگریه از اسمت، ولی با این حال سهو از ائمه نفی نمیکنه. مجلسی که میاد حتی سهو از ائمه نفی میکنه. یعنی کمال و ترفند و شگرد افراطگرایان و غالیان شیعه نما اینه که هر کسی بیاد افراطی تر بشه. در اینجا هر کسی افراطی تر بشه اون گوی از دیگران میبره، خودشو شیعه تر نشون میده، خودشو به اصطلاح موالی تر نشون میده.
آنطوری که مجلسی و شیعیان متأخر بعد از مجلسی که از مجلسی متأثرن سهو از ائمه نفی نمیکنه، بلکه در کتاب خودش من لا یحضره الفقیه که یکی از کتاب‌های چهارگانه از ابن بابوه قمی میگه که نفی سهو از حتی از پیامبر که پیامبر سهو نمیکنه، همین حرفی که امروز ما در تلویزیون سلام میشنویم، در استبل اهل بیت میشنویم، در تلویزیون شرک آلود ولایت میشنویم، میگه این از مذهب غلاته، از مذهب مفوضه. این عبارتش اینه، میگه ان الغلاة والمفوضة لعنهم الله ینکرون سهو النبی صلی الله علیه و سلم، ینکرون سهو النبی صلی الله علیه و سلم. از بس که ما این عبارت های عراقی ها رو شنیدیم زبان ما خراب شده. ینکرون میگن، ینکرون میگن ینکرون. انکر ینکر آقا. بله. میگه غالیان و مفوضه که خدا اونها رو نفرین کنه منکر سهو پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم هستن. میگوین ادعای مفوضه و غالیان که امروز این قلوب ها ضروریات مذهب امامیه شده، بانده های مدعی امام تشیع همه اینا جز ضروریات مذهبشون شده و بالاتر از این تازه. میگه ابن بابوه قمی میگه که مفوضه میگن اگر جایز باشه که پیامبر در نماز سهو بکنه، پس جایزه که در تبلیغ رسالت هم سهو بکنه، چون هر دو فریضه. این مغلطه. اینا قیاسای مع الفارقه. در تبلیغ به اتفاق امت، به اتفاق اهل قبله، به اتفاق امت محمد، پیامبر در تبلیغ رسالت معصومه، در ابلاغ رسالت معصومه، اجماعه. و میگویند که سهو پیامبر مثل فراموشی، یعنی فراموشی پیامبر مثل فراموشی ما نیست، بلکه از فراموشی خداوند حساب میشه، نعوذ بالله. ولی خداوند این میگه این فراموشی رو بر سر پیامبر میاره، این حرف منطقیه، تا اینکه رب معبود گرفته نشه، تا اینکه مردم حکم سجده سهو بدونن. امروز نه پیغمبر را غالیان شیعه نما، بلکه ائمه را هم رب معبود گرفتند و اونها را از سهو مبری میدونند. بنا به مذهب ابن بابوه قمی اینها همه غالیان، اینها همه ملعونند، مطرودند. نگاه کن لعنشون داره میکنه. میخوام بگم که چطوری مذهب تشیع از یک مذهب معتدل، از یک حزب سیاسی اومده به یک مذهب افراطی که هیچ ربطی به اهل بیت نداره. اینو میخوام بگم. و این حرف کیه؟ حرف نه راجع به سهو، حرف ابن بابوه قمیه که کتابش از کتاب چهارگانه شیعیانه. میگه که شیخ ما محمد بن حسن بن احمد ابن ولید میگه که اولین درجه غلو و افراط نفی فراموشی از پیغمبر خداست. میگه که من سعی میکنم که کتابی در این مورد بنویسم که پیامبر درباره اثبات سهو پیامبر و رد بر منکرانش. کتاب من لا یحضره الفقیه جلد 1 صفحه 234. خب شما اینجا توجه فرمایید که ابن بابوه که رئیس شیعه در زمان خودشه، همچنان که اونو رئیس شیعه مینامن، شیخ الطائفه مینامن، منکر کسانی است که قائل به فراموشی و سهو نسبت پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم نیستن. و چطور نسبت به کسانی که از پیامبر اکرم کمترن در پیش خودشون، در پیش ما که هیچ کسی با پیغمبر قابل مقایسه نیست، نه علی، نه ابوبکر، نه عمر، نه عثمان، نه بقیه اهل بیت، هیچ احدی با پیغمبر قابل مقایسه نیست. بلکه ختم به الوحی، وحی با او ختم شده، دین با او کامل شده، مصطفی الهی برگزیده خداوند اوست و بس.
خاتمشون البته آخرینشون. و پس نفی سهو، نفی فراموشی از بدعت هایی است، از اضافاتی است که شیعیان متأخر به اسمت اضافه کرده‌اند. نگاه کنید در 3-4 مرحله اولی نبود، در 3 مرحله اولی نبود، در مرحله 4م، همون مرحله که شیعیان مجلسی شدند. ولذا وقتی که پیش امام جعفر صادق و او صادق است و منتسبان به او کاذب، دروغگو، تقیه‌باز، نیرنگباز و او مبرا و پاک است از این آرایی که بهش نسبت میدن مدعیان دوستیش، بهترین میراث جعفر صادق و بقیه آل بیت نزد اهل سنت معتدلش، این افراطیان هم خود تراشیدند به اونها نسبت میدن. حتی تا حدی که افراطیان دور امام جعفر صادق جمع شدند که مذهبش را گم کردند، مذهبش را بلعیدند، همچنان که مسیح پرستان توحید حضرت مسیح علیه السلام را بلعیدند، یکتا پرستیش را. امام جعفر صادق میفرماید که وقتی که راجع به سهو مسئله پیش اومد، میگه ممکنه چیزی از من یادم بره، من خادمم پشت سر خودم مینشونم تا اگر در نماز اشتباهی کردم یادآوریم کنه. بهار الانوار 25 جلد 25 صفحه 351. و امام رضا رضی الله تعالی عنه کسانی را که از پیامبر سهو و اشتباه را نفی میکنند، فراموشی را نفی میکنند، اونها رو لعنت کرده. یعنی اگه امام جعفر صادق امروز زنده می بود، امام رضا امروز زنده بود، اینا همه اهل سنت بودن. اگر امروز زنده می بودن، خمینی را، سیستانی را، تلویزیون ولایت را، تلویزیون سلام را، تلویزیون همه این تلویزیون هایی که امروز به نام تشیع درست شدن، اینها رو نفری میکردن، اینها اونها رو وهابی میدونستن. امام رضا میفرماید ان الذي لا يسهو هو الله سبحانه، کسی که سهو نمیکنه، فراموش نمیکنه، فقط خداونده. و کتب شیعه هم راجع به سهو پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم روایتی نقل کرده. کتاب من لا یحضره الفقیه جلد 1 صفحه 233. عجیبه که اینا ادعا میکنند که اجماعشون بر اینه که پیامبر سهو نمیکنه، ائمه سهو نمیکنند، در صورتی که ابن بابوه قمی صدوق شیخش، هم صدوق و هم ابن بابوه و هم شیخش ابن الولید مخالف این مذهبن. میدونی چرا؟ میگن چون اینها نسبشون مشخصه، اینها رو ما میشناسیم، شاید امام زمانشون با اون گروهی است که ما نمیشناسیم، ولذا اونا بر حقن. همیشه دنبال یک موهومن، حتی در آراء فقهی. چه منطقیه؟ و اینجاست که ما میگیم آقایون، مذهبی که امروز به نام تشیع به خورد شما میدن مذهب مجلسی است، مذهب باندهای سیاسی است، مذهب صفوی است، ربطی به اهل بیت نداره. مذهب اهل بیت رو بلعیدن. خود مجلسی حیران میمونه، میگه که این مسئله خیلی آدم حیران میکنه که آیات و اخباری اومده که ائمه سهو میکنند، اشتباه میکنند، اما اصحاب ما همه متفقند که نه، سهو نمیکنند.
اینو در بهارالانوار 25 میگه. و این اعترافی از مجلسی سباب و شتام که تشیع را دگرگون کرد، اعترافی است ازش که اجماعشون برخلاف روایاتشونه. عجب اجماعیه که برخلاف روایاته. در این 500 سال که قرآن در ایران به نام قرآن و به نام اهل بیت لگدمال شده و هرگز هم تجربه نشده، مکری بزرگ، فریبی بزرگ. البته اونا خودم اعتراف میکنند که ما 90% دین ما تقیه، دروغه، مکره، نیرنگه، فریبه، اونم به نام دین. ولی به نام همین دین خمینی پلید و پیروان پلیدتر از خودش میان میگه که نظام اگر به مصلحتش بدونه میتونه احکام دین رو تعطیل کنه، شرایع دین رو تعطیل کنه. پیغمبر خداست، نمیتونه شرایع خدا رو تعطیل کنه، بلکه منفذ شریعت خداست، منفذ دین خداست. لیکن باطنیه امروز، قرمتی امروز، هندی امروز که مهر هندو بر پرچم ایران زده، مهر گردواره هندوها رو، سیک ها رو، آمده برای اینکه تخریب اسلام از داخل. و این کاریست بس خطرناک که نه آقا، ما اگه به مصلحت بدیم توحید خدا رو هم تعطیل میکنیم. یعنی چی؟ توحید خدا رو تعطیل کردن یعنی چی؟ یعنی مردم به شرک بردن. خب این کار رو کردن، مگر به جای یک قبله 100 قبله درست نکردن؟ مگر به جای یک قبله به یک خانه که طواف بشه و همه پیغمبران و راستان جهان بر گرد خانه کعبه گشتند و در اونجا گذر کردند. اینها به جای اون خانه که ابرهه نتونست خرابش کنه، به جای یک خونه 100 تا گنبد و 100 تا بارگاه و 100 تا قلندرخونه و 100 تا حسینیه و 100 تا نمیدونم فاطمیه و فردا خدا بدونه چیه درست کردند و خواهند کرد. آیا این تعطیل توحید خدا نیست؟ آیا این همان حرفی نیست که رئیس دادستان و درنده کشور که اون موقع رئیس روزنامه سلام هم بود، روزنامه فکر کنم سلام بود، بعد بود، به خمینی گفت که ولی امر میتونه توحید خدا رو هم تعطیل کنه. توحید خدا رو تعطیل کرده اصلا. چطوری تعطیل کنه؟ بگه خدا دو خداه، مردم شیعه به دهنش میزنن. اون موقع ماهیتشون رو میفهمن. الان بر شیعیان محترم ماهیت اینها روشن نیست. اگه اینها بدونن، اگه عموم مردم باور کنه اصلاح دل با مراجعه به قرآن، بدونند که اینها بت پرستی و هندویت و قبر پرستی رو در لباس آل بیت به زرورق آل بیت به خودشون دادن، خودشون به جان اینها خواهند افتاد. لیکن مردم نمیدونن، خبر ندارن. والا اینا توحید خدا رو قرنهاست که تعطیلش کردن. از روزی که ابن سبع سر بلند کرد، از روزی که روایت تراشی های کلینی و مجلسی شروع شد، از روزی که باطنیه با قلات نصیریه جنوب لبنان جبل آمول به ایران به وسیله شاه اسماعیل صفوی آورده شد که الان به هم دیگه نون قرض میدن، الان اونها رو به این خاطر کمک میکنن قرضهای دیرینه رو پس میدن. از اون روز تشیع به طور کلی دگرگون شد. تشیع این همون
همچنان که دعوت عیسی نمونده، همچنان که دعوت موسی نمونده. مگه در این تعجبی هست؟ ولی راه چیه؟ بازگشت عاقلانه و منصفانه به قرآن، باز کردن تک تک آیه هاش، اون هم به یمن دموکراسی که ما از آزادی دموکراسی استفاده میکنیم. ولی در ایران ممکن نیست. در ایران نمیشه قرآن تفسیر کرد. در ایران شرکستان، در شرکستان ولایت، قرآن چنان لگدمال شده در معنی و در تطبیق در هیچ کشوری در جهان نشده، نه در اسرائیل، نه در گوانتانامو، نه در هیچ جای دنیا این چنین نشده. لیکن به نام اسلام، به نام قرآن، این ادعای روشن و واضح بنده و میلیون ها ایرانی هم اینو تصدیق میکنه. اما اگر کذابان ولایت و روباهان امامت و سربازان ابن سبع که از محفلهای شکست خورده بنی قریظه و بنی قینقاع تغذیه کرده اند و میکنند راست میگند، بیان تو تلویزیون ها بشینیم با هم حرف بزنیم که حرفای بنده راسته یا نه. راه حل بازگشت به قرآنه، هیچ راه حل دیگری نیست. و در این 28 سال هم این تست تجربه نشده، طرح هم نشده. یا در قرائت الحمدلله فاتحه میگیم الحمدلله موجبات حمد را که نعمتهای ظاهری و باطنی خداونده، اون چه نعمتهایی که ما میبینیم، اون نعمتهایی هست که ما نمیبینیم، اینها رو در ذهن خود ظاهر میکنیم. لیکن آخوند جلپوش مشرک معمم از چاه دامغان سر به فلک کشیده و امامه ولایت به سر کرده که شیطان لعین رانده ز دربار خدا شد، امامه به سر کرد و خمینی و خامنه‌ای معین الغربا شد. اومده حمد و ثناها رو، روزه ها رو بر مرده ها میخونه. آقا نه بر خداوند. باور نمی کنید؟ تلویزیون اطلاعاتی سلام رو نگاه کنید. باور نمی کنید؟ تلویزیون های مذهبی رژیم رو نگاه کنید. لیکن یک مؤمن، یک موحد وقتی میگه الحمدلله رب العالمین، موجبات این حمد را که نعمتهای ظاهری و باطنی خداونده در نظر میگیره. وقتی میگه رب العالمین، نعمتهای ربوبیت خداوند را در کائناتش که چطور این کائنات در خضوع اوست در نظر میگیره. ولی باز آخوند شیاد از خمینی تا کلینی این نعمتها رو داده به نام ولایت به مرده ها. آقا خمینی با کمال وقاحت ادعا میکنه که آقا اگر ائمه به آسمان ها پف کنند باد میبرشون. پس چرا خودشون مردن؟ اگه با پف کردن آسمان ها خاموش میشه چرا خودشون مردن؟ اینا برای فریب دادن امثال شما هاست، برای خالی کردن جیب امثال شما ها تا هندل بزنید. آقا اطلاعاتی سپاهی اینا رو درست کردن تا از شما انسان هندل زن درست بکنن، انسانیت رو مسخ بکنن. لیکن یک موحد، یک قرآن شناس، یک مسلمان راستین وقتی میگه رب العالمین،
نعمتهای ربوبیت خداوند را در این کائنات که چطور این کائنات همش خاضع اوست، کهکشانها، آسمانها، زمین، همه سر به زیر و مطیع فرمان او هستند. و وقتی که رحمان و رحیم میگیم، رحمت و مغفرت الهی را در ذهن خود تجسم میکنیم که چطور بدیهای ما را، نافرمانیهای ما را به خوبی و به نیکی پاسخ میده و همچنان در مقابل اساءه احسان میکنه. آقا میاد تو تلویزیون به خدا فوش میده، خداوند نفسشو قطع نمیکنه، روزیشو قطع نمیکنه، همونجا آتشش نمیزنه. دیر گیرد سخت گیرد و همچنان باب توبه رو باز کرده. و وقتی که مالک یوم الدین میگیم، روز قیامت و حساب و جزا را خداوند خود تنها دادرس اونجاست در نظر میگیریم. آخوند با تک تک این آیه ها به نام ولایت بازی کرده، همه اینها رو داده به امام و به پیر و پاتال و به اون یکی داده به کشیش، داده به پیغمبر و این بازی ها. خلاصه و وقتی که همه اینها رو در ذهن خود مجسم کردیم، میگیم ایاک نعبدو، ای بار خدایا فقط و فقط تو را میپرستیم. پس مطلوب دونستیم چیه؟ مطلوب بندگی خداونده، پیروی از خداونده و بس. آیا سردمداران شرک و بدعت فقط عبادت رو برای خدا میکنند یا برای خرما؟ وقتی به قبر سجده میکنند، وقتی امامها رو میخونند یا علی میگند یا موهومی به نام امام زمان رو میخونند، اینا برای خدا عبادت میکنند؟ عبادت همینه، شما هر کسی رو صدا بکنید، ازش مدد بخواهید، ازش کمک بخواهید، ازش شفا بخواهید، در مقابلش کرنش کنید، در مقابلش سجده کنید، اینا عبادته. عبادت مگه شاخدم داره؟ عبادت یعنی همین شعائر ظاهری که خداوند به ما دستور داده اینها مخصوص او باشه، اونم به خاطر ما، برای غیر خدا ذلیل نباشیم. نبوت انتخاب الهی است، اصطفاء الهی است. معنی کلمه یشتبیک، اشتباه یعنی اختیار، یعنی انتخاب میکنه، اختیار میکنه، برمیگزینه. ولذا نبوت یک هبه است از طرف خداوند، کسبی نیست. آقا یکی بگه من میرم درس میخونم تا نبی بشم. ان الله اصطفى آدم و نوحا و آل ابراهیم و آل عمران علی العالمین. در سوره آل عمران خوندیم اینو. خداوند برگزید آدم و نوح و آل ابراهیم و آل عمران بر همه جهانیان. این انتخاب چطوریه؟ این انتخاب اینه که خداوند از بین مخلوقاتش بهترین ها رو برمیگزینه، بهترین، افضلترین، صادقترین، راستگوترین. ورزا کسی دیگر رو بر انبیا ترجیح بده کفر کرده، به انتخاب الهی اهانت کرده.
یوسف علیه و نبی الصلوة والسلام فرزند مادرشون نیست. مادر یوسف هوی مادرشونه، مادر بروچه میگیم هفوگ، و رشک و حسادت و چشم در چشمی و رقابتی که در میان هوها وجود داره، خب بخواهی نخواهی اینا در میان فرزندان هم منتقل میشه. واسه این برادران نمیتونن الفت پدرشون رو با برادر نامادری خودش تحمل کنن. یوسف برادر نامادریشونه. به اضافه بر این رنجی که میکشن، در صحرا کار میکنن، گله دارن، حشم خدم دارن، داد و ستد میکنن، همه اینا بر عهده برادران بزرگتره. اما برادر نامادریشون کوچکترینشون باشه، یوسف در دامن پدره، در ناز و نعمته. خب این طبیعیه که حسد میبرن و از گوشه میزنن، کنایه میزنن. یعقوب علیه و نبی الصلوة والسلام هم مرد دانشمندیه، مرد پیغمبریه، با تجربه، بدبینیشون رو حس میکنه. اگرچه پدر بزرگوار محبت خودش رو باید نسبت به همه فرزندان به یکسان به کار ببره، لیکن دل دست خداست و یقینا که ایشون همین کارو میکرده. لیکن هر پدر و مادری به طفل کوچک بیشتر میرسه. به هر حال برکت دادن و قانون وصایت و تعیین جانشین روحانی نیز اینا همش اهمیت فوق‌العاده‌ای داره. این و تقریبا و حل طمع همه برادرانشه. در قرآن کریم صدها دلیل روشن و واضح برای رسالت هستش. چرا برای امامت دروغینی که سیاستبازان و مذهب تراشان فریبکار کنیست جعل کردند و بعدها شیعیان باش فریفتن یک دلیل نیست، یک دلیل روشن نیست. علتش چیه؟ برای که از اسلام نیست. امامت که شیعه تراشیده یک غلوه، یک افراط بسیار شدیده. همون غلوی که اینا میگن که کل ما کان من الغلو اصبح من ضروریات مذهبنا، همچنان که ما مقانی میگه، شبستری فعلی میگه و دیگران. هر آنچه سابقا از غلو بوده، همون قالیانی که امام جعفر صادق لعنتشون کرده، این الان شده از ضروریات مذهب. همه مذاهب معتدل شدن جز تشیع، روز به روز غالی تر میشه، برای پول درش هست، شهوت درش هست. علت اینه. در حدیثی که امام بخاری علیه الرحمه نقل میکنه که حضرت انس بن مالک از حضرت النبی صلی الله علیه وسلم اسمعوا و اطیعوا و نستعمل حبشی کان رأسه زبیبه، بشنوید و اطاعت کنید اگرچه یک حبشی که سرش مفرفریه برتون حکومت کنه. یعنی چی؟ یعنی مادام که شرع خدا را اجرا کنه اطاعت کنید. فارس، بلوچ، عرب، ترک هیچ مشکلی نیست، لیکن شرع خدا رو بیاد باش بازی کنه، ازش نجات پرستی در بیاره، مثل تشیع، مثل صهیونیسم،
این دیگه شرع خدا نشد، اینا شرع خودشونه، شرع شیطان در لباس دین. بلال رضی الله تعالی عنه وقتی که به مدینه آمد، بلالی که برده بود، بلال حبشی، ببین اسلام چقدر بلندش کرده. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه خلیفه راشد، دومین قهرمان اسلام، به استقبالش میاد از شهر بیرون. حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه همون کسی است که بلال رو آزاد کرده، اون از صاحبش خریده، آزادش کرده. صاحبش میگفت که اگر 1 درهم میدادی من اینو میفروختم. تحقیرش میکنه. ابوبکر میگه که به خدا قسم که اگر 800 درهم میخواستید من بهت میدادم. بعد دستشو روی کتفش میذاره، اشاره بر برادریه، میگه هذا اخی حقا این برادر منه، برای که انما المؤمنون اخوه. حضرت عمر نشسته، بلال و صهیب رومی، بلال حبشی بدون اجازه وارد میشن تو جلسش. ابو سفیان رهبر قریش، ارجع قریش، با وجودی که مسلمان شده میاد ساعتها منتظر میشه تا عمر اجازه بشه بده که داخل بشه. وقتی میره پیشش میگه بلال و صهیب بدون اجازه وارد میشن. ابو سفیان در بابش دم در ساعتها میمونه. بهش میگه که ابو سفیان تو مثلشون هستی؟ چه نسبت خاک را با عالم پاک. یعنی اینا وقتی که در راه خدا عذاب میشدن شما کجا بودید؟ با اسلام داشته میجنگیدید؟ اینا وقتی که جهاد میکردن چی؟ اینا وقتی که خدمت رسول خدا صلی الله علیه و میکردن تو کجا بودید؟ فرماید ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، من جن و انس را نیافریدم مگر اینکه عبادت من بکنن. عبادت در منطق قرآنی یعنی پیروی، یعنی طاعت، نه یک شعائر عبادی فقط. پس علت خلق بندگی خداونده، پیروی از خداونده. هدف از این کائنات اینه که ما رو جن و انس خلق کرده تا مطیع او باشیم، مطیع دیگران نباشیم، مطیع خود هم نباشیم، خودپرست هم نباشیم، خود رأی هم نباشیم. قلب ما و فکر ما تا مطیع مولای ما باشه. مولا اوست، دوست اوست، محبوب اوست. یعنی اینکه بندگان خلق شده‌اند تا اینکه این بندگی، این عبادت به وسیله عباد صورت بگیره. ولی راجب افعال خداوند علت معلول صدق نمیکنه، برای که بالاتر از اینه. چرا؟ برای که چون این عبادتی هیچ سودی به اون نمیرسونه، همچنان که چون این نافرمانی هیچ ضرری به ملکش نمیرسونه. اما این علت به انسان باز میگرده. یعنی سبب عبادت، علت عبادت اینه
که انسان خودش اطمینان و آرامش پیدا میکنه. الا بذکر الله تطمئن القلوب. آگاه باشید که دلها به یاد خداونده که آرام میگیره، به هیچ چیز دیگری آرام نمیگیره. مال نیست که آرامش قلب میاره، مال نیست که سعادت میاره، منال نیست، مقام نیست، دنیا نیست، هیچ کدوم اینها نیستش. اینها وسایلی است که انسان رو کمک میکنه، بد نیست اگه در راه خوب باشه، لیکن خوشبختی رو این نمیاره. ولذا بعضی از خداشناسان میگفتند که اگر پادشاهان دنیا میدونستند که ما در چه حالتی هستیم و میتونستند این حالت ما را از خدا با خدایمون بگیرند، با شمشیر مبارزه میکردند، این حالت رو میگرفتند از ما. و اینجا علت به مخلوق باز میگرده. خداوند متعال ما رو خلق کرده تا بندگیش کنیم، لیکن نه به این خاطر که بندگی برای او سودی داره یا در ملکش چیزی اضافه میکنه، بلکه بدین خاطر که این بندگی به سود ماست، هم در دنیا و هم در آخرت. زندگی یک مؤمن و موحد راستین رو نگاه کنید، مقایسه کنید با یک مشرک خرافی قبر پرست. یا با یک ملحد. لیکن آیا عبادت فقط در مسجد نشستنه؟ آیا فقط تسبیح خوندنه؟ نه خیر، شامل همه امور زندگی میشه. این چیزیست که چفاولگران جهانی رو ناراحت کرده و میکنه و جنگشون با پیغمبران هم همین بوده از روز اول. ولذا پیغمبرش میفرماید لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین ان نشأ ننزل علیهم من السماء آیه فظلت اعناقهم لها خاضعین. چرا خودتو هلاک میکنی؟ پیغمبره، نه؟ میخواد وظیفهشو به بهترین شکلی انجام بده. میبینی که قومش غرق میشه. قومش یعنی همه بشریت، یعنی همه مردم، نه طوری که اون جاهل میگه اهل مکه فقط، بلکه برای همه انسان ها، برای همه بشریت مبعوث شده. نمیخواد مردم به جهنم برن. مثل هر پیغمبری میخواهد که امتش از نجات یافتگان باشه و مسلمانان تنها امت پیغمبر نیستند، بلکه مسلمانان و مؤمنان امتی هستند که استجابت دعوتش کرده اند، لیکن همه بشریت امت اوست. چرا؟ چون دعوتش شامل همه از روز اول. و این چیز ابتدایی رو نمیخوان بفهمند بعضی ها. از روز اول یک نفر مسلمان، یک نفر اهل علم از 1400 سال پیش تا الان نگفته که دعوت پیغمبر مخصوص عرب هاست یا مخصوص مسلمان هاست، بلکه صریح قرآنه. لیکن چی مانع میشه که بعضی ها نپذیرند؟ شهوت ها و شبه ها. لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین. شاید خودتو سرزنش میکنید، خودتو هلاک میکنی که اونا مؤمن نشن. این نشه اگر ما بخواهیم این سخن رو هر کسی که اندک شعوری داشته باشه میفهمه که این سخن مال محمد نیست. بدور از قلوبها و افراطهای آی سروش و بدور از الحادهای ملحدان و دین ستیزان تلویزیونی در خارج از کشور.
نیست. شاید تو خودتو هلاک کنید که اونا ایمان نیارن. این نشه اگه ما بخواهیم ننزل علیهم من السماء آیه، از آسمان یک آیه، یک نشونی براشون نازل میکنیم که گردنهاشون کج بشه، خاضع بشن. این صاحب قدرت چون این حرفی میزنه، پیغمبر میتونست چون حرفی بزنه؟ اگه این قرآن مال پیغمبر بود به همسرش اهانت شد، تهمت زده شد، تا یک ماه صبر میکنه ببینه از آسمان چه فیصله ای میاد. و اگر خداوند میخواست مردم و جن و انس رو مجبور کنه، هیچ کسی نمیتونه نافرمانیش کنه. لیکن خداوند به ما دلیل هایی داده، نشانی های حتی در اجسادمون، در اجساممون، در حوادث دنیا نشون میده که ما مقهوریم، جبر الهی بر ما جاری است. در بعضی مناطق، مثلا حتی در جسد ما، بسیاری از اقسام جسد ما مجبوره در اختیار ما نیست. قلب که زندگی، اساس زندگی بر قلبه، در اختیار ما نیست. آیا ما میتونیم ضربان قلب رو متوقف کنیم؟ همطور که چشمو میبندیم میگیم آقا یه خورده ضربان قلب متوقف کنیم، میتونیم؟ نه، بدون اراده ما کار میکنه. معده بدون اراده ما غذا هضم میکنه، ما هیچ خبری نداریم. گوشت هضم میکنه لیکن خودشو نمیخوره. ما در هضم غذا هیچ تأثیری نداریم. گردش خون در جسم ما هیچ اراده‌ای نداریم. اینها به امر الهی است. و همچنین اشیاء بسیار زیادی در جسم ما هست که ما هیچ اراده‌ای درش نداریم. اون چه از حوادث دنیا که بر ما رخ میده، از حوادث غیر مترقبه، آیا من میتونم ازش جلوگیری بکنم؟ شما میتونید؟ تصادف نکنیم، نمیریم، زنده نشیم، پدر مادرمون کیه، رنگمون چیه، چرا این رنگی هستیم، هیچ کدوم این ما اختیاری نداریم. منطقه اختیار ما بسیار محدوده. ما نمیتونیم روز ولادت خود ما رو خود انتخاب بکنیم. ای امام پرستان و قبر پرستان و خاک پرستان، کی بیدار میشید؟ بیداری شما به ما سودی نمیرسونه، به خودتون سود میرسونه. خداوند میخواد اگر خدا را دوست دارید از منطقه اختیار خودت دست بردارید و به اختیار خدا بپیوندید، یا به قول بعضی از عارفان فناء فی الله بشید. گرچه این عبارت بسیار جالبی نیست. و اون چرا که خداوند ازت میخواد یا منعت میکنه جبران اون کارو نکنید، به اختیار خودتون کارو بکنید. وقتی که از اختیار خودت دست برداشتید، میتونی شراب بخوری، میتونی نخوری، میتونی نعوذ بالله زنا بکنید، میتونی نکنید، میتونی دروغ بگید، میتونی نگید، میتونی امانت خیانت بکنید، میتونی نه، میتونی نماز بخونید، میتونی نخونید، میتونی روزه بگیرید و هکذا بقیه اوامر و نواهی شرع مبین اسلام. ولی همه این اوامر و نواهی بعد از توحید ارزش داره، با شرک هیچ ارزشی نداره. قبر رو شریک خدا کن، صفت خدا رو بهش بده، بعد برو نماز بخون. این نماز به درد نمیخوره. به صریح قرآن برکه ان الله لا یغفر ان یشرک به، خداوند مشرک رو نمیبخشه. خدا بگو، خرما بگو، یا الله بگو، یا علی هم بگو، چون شرک رو خداوند بی‌نیازه. خداوند میگه به طرف من مخلصانه بیاد، تنها منو عبادت کن، منو با پیغمبر منو شریک نکن، با امام منو شریک نکن، با قبر منو شریک نکن، با شیخ منو شریک نکن، تنها و تنها مرا عبادت کن.
وقتی که انسان از مراد خودش دست برداشت، از شهوت‌ها و شبهه‌های خودش دست برداشت و پیرو دستورات خداوند شد، عبودیت راستینی را که و محبوبی را که خداوند ازش خواسته متحقق کرده و اون موقع انسان از عباد خدا میشه نه از عبید خدا، از عابدان میشه نه از بندگان و عبیدان. ما همه عبید خدا هستیم، از محدوده قدرتش خارج نیستیم و عبیدها و بندگان در مقابل سرورشون و صاحبشون همه مساوی هستند. لکن عابدان و موحدان راستین و مؤمنان راستین کسانی هستند که از محدوده اختیار خود دست برداشته‌اند و تکلیف الهی را قبول کرده‌اند و با خداوند قرارداد بسته‌اند، عقد ایمانی بسته‌اند. اینها هستند که خداوند دربارشون می‌فرماید وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. وقتی که عابدان، بندگان من، عابدان من، عبادتگزاران من از توی پیغمبر راجع به من سوال میکنن، فانی قریب، من نزدیکم. نگفته برو سر قبر که قبر قریبه، نگفته قبر رو واسطه قرار بده، امام رو واسطه قرار بده، پیر رو واسطه قرار بده، پاتال رو واسطه قرار بده. این واسطه بازی ها رو، این شفاعت بازی ها رو مشرکان درست کردن، دین فروشان درست کردن، کلاشان سیاسی درست کردن به خاطر پر کردن جیب خودشون. صریح قرآنه. یک جا قرآن گفته که بریم پیش قبر امام، بریم قبر پرست باشید. فانی قریب، من نزدیکم. کسی که از غیر خدا بخواد به خداوند خیانت کرده و اهانت کرده، او را قریب ندونسته، او را نزدیک ندونسته، او را مجیب الدعوت ندونسته. ولذا چه شرکی بالاتر از این؟ ولذا خداوند در سراسر قرآن با شرک جنگ داره. میگه من مشرک رو نمیبخشم، کسی که به من شرک بورزه من نمیبخشمش. سر قبر رفتن، از قبرها کمک گرفتن، از قبرها مدد جستن، در منطق توحیدی از زنا کردن، از شراب خوردن، از دروغ گفتن، از خیانت به امانت کردن بسی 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 زشتر و بدتر و پرگناه تره. اما اثناعشریه در نهایت به 12 امام، اثناعشریه 12 اکتفا کردند، اما در عترت نبوی در بنی هاشم از عهد رسول خدا صلی الله علیه وسلم و ابوبکر و عمر و عثمان و علی رضی الله عنهم جمیعا یک نفر نبود که قائل به 12 امام باشه یا امام معصوم باشه، بلکه قول به امامت اثناعشریه بعد از امام حسن عسکری شروع شد. و در بعضی از روایت ها میبینیم که حیرت و سرگردانی در میانشون زیاده و هنوز نمیدونند که بعد از وفات حسن عسکری چیکار بکنند. در روایت های کافی هستش که
برای 13 امام. بعضی ها میگن که علی ولایت رو به هر کسی که خواست افشا میکنه و اما عدد هنوز مشخص نیست. هنوز امر عدد و فراماسورهای ولایت باز نشیدن. ولذا اول این روایت رو تراشتن که سابعونا قائمونا، سابعونا قائمونا، هفتمین ما قائم ماست، الان 12مینش قائم شده. و این چیزی شد که اسماعیلیه برش توقف کردن، لیکن در نزد موسویه یا قطعیه که بعدها اثناعشری نامیده شدن مسئله کلا متفاوت شد. بعد دیدن نه این هم که نشد، با تغییر هم که نشد کار درست کردن. چیکار کردن؟ یه چیزی دیگه به نام بدا ایجاد کردن. بدا یعنی تغییر خاص الهی و این هم شد جزء عقایدشون. هنوز رحمت للعالمین فوت نکرده بود که مردم گروه گروه مسلمان می شدن و نعمت اسلام، نعمت امن، نعمت استقرار در زیر سایه توحید منتشر شد. و بعد از این که رسول خدا صلی الله علیه وسلم به رفیق اعلی پیوست، زمام این گروه به پا خواسته رو، نو خواسته رو جانشینی به عهده گرفت که به خوبی امت را رهبری کرد و او ابوبکر صدیق بود و او بهترین و عالمترین و صبورترین و حکیمترین فرد این امت بود که او را انتخاب کردند. و وقتی که پیامبر فوت کرد بسیاری از صحابه دچار سرگردانی شدند، حتی بعضیا باورشون نمیشد که ایشون فوت کرده علیه السلام و نزدیک بود فتنه رخ بده. اینجا حکمت ابوبکر ظاهر شد و گفت که من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات و من کان یعبد الله فان الله حی لا یموت. ای مردم، هر کسی که محمد را عبادت کرده است محمد فوت کرد و هر کسی که خدا یکتا را عبادت کرده است او زنده است و نمیمیرد. بعد این آیه شریف رو خوند و ما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. محمد جز رسولی نیست که از قبل نیست رسولانی آمده اند. آیا اگر او بمیرد یا کشته شود دوباره به سابقه پیشینی خود باز میگردید؟ و هر کسی هم باز گردد جز خودش را ضرر نمیرساند و خداوند شاکران را پاداش خواهد داد. وقتی که این آیه رو خوند صحابه میگن که به خدا قسم که گویا این آیه رو بر اولین بار از دهن ابوبکر شنیدن، چنان این آیه به اونها آرامش داد. ولذا یاران پیامبر بر گرد او جمع شدند و همچنان که حضرت علی علیه السلام دربارش گفته بود که او به سنت ها عمل کرد و هیچ بدعتی نیاورد و مردم را به خیر و به نیکی به هم دیگه نزدیک کرد و از شدیدترین افراد در تمسک به روش پیامبر بود. ولذا وقتی که طبق پیشبینی آیه فتنه رده یا ارتداد رخ داد، از همه موضعش هم قویتر و محکمتر بود. فتنه را خاموش کرد و دوباره کلمه مردم، کلمه مسلمین جمع شد.
ولذا خداوند همه مردم مخاطب قرار نمیده، بلکه فقط کسانی رو که ایمان آورده اند، باش طرف معامله شده اند، باش قرارداد ایمانی بسته اند. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، ای مؤمنان، ای کسانی که شما ایمان آورده اید، بر شما روزه نوشته شده، بر شما فرض شده، همچنان که بر پیشینیان فرض شده، تا اینکه متقی باشید. یعنی یکی از وسایل تقوا روزه گرفتنه. خب یعنی چی؟ یعنی شعائری را که شعائر الهی است خداوند تعیین میکنه، نه خمینی، نه رفسنجانی، نه سیستانی، نه سینه زدنه، نه هندل زدنه، نه روزه خوندنه، نه قبر پرستیدنه، نه بدعت گذاشتنه، نه شرک کردنه، نه خمس خوردنه، نه متعه کردنه. اینها شعائر شیطانی است، شعائر ابلیسی است، شعائر گمراه کننده آخوندی است، شعائر صفوی است برای گمراه کردن انسان ها، ولی به نام دین، ولی به نام اهل بیت. چیکارش میتونی بکنی؟ چرا در قرآن نیست؟ چرا در سنت پیغمبر نیست؟ چرا اهل بیت این کارا نکردن؟ و صدها چرا. پس شعائر خداوند مشخص کرده، یکیش روزه. یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان الله مع الصابرین. ای مؤمنان، باید اینجا نمیگه ای انسان ها، مؤمنان خطاب قرار میده. چرا؟ چون احکام ذکر میکنه، چون شعائر دینی رو ذکر میکنه. شعائر الهی این هاست، نه بهمن ماه شوم، نه بهمنی که پلیدی رو در ایران آورد، کفر و شرک و ضلالت و بدعت را لباس اسلامی پوشاند، فقر و زنا و فحشا را نام دین پوشاند. استعینوا، ای مؤمنان کمک بگیرید، استعانت بطلبید به وسیله صبر و نماز. نماز به سوی خدا خوندن. آخوند شیاد با تک تک این شعائر بازی کرده، با شعائر الهی بازی کرده تا اینکه خود شعیره بتراشد، شعائر بتراشد. و وظیفه تاریخی آخوند ولایت تراش همین بوده و همین خواهد بود. این آیه ها نشون میده که شعائر را اولا خداوند مشخص میکنه، ثانیاً مؤمنان را مخاطب قرار میده. چرا؟ چون وارد قرارداد ایمانی با خداوند شدند. و سید المرسلین، سرور پیغمبران که محمد ابن عبدالله صلی الله علیه و سلم باشه، و تنها پیغمبری است که برای همه جهانیان اومده، و تنها پیغمبری است که این همه موفقیت نصیب شده، و تنها پیغمبری است که کتابش هنوز به زبان خودش باقی است، و تنها پیغمبر و کتابی است که از درندگان و چرندگان و دین ستیزان جهان این همه اهانت متوجه دین و پیروان راستین اوست. ما وقتی معیار عبودیت را، بندگی را، عباد بودن را در نظر میگیریم، میبینید که او یک عابد کامله. یعنی هدف از خلقت که بندگی خداونده در او مجسم شده، به این معنا که عبادت و بندگی خدا را به شکل کامل انجام داده. و خداوند وقتی که بندگی را مشخص کرد، ایاک نعبد و ایاک نستعین، تا بندگی را مشخص کرد که فقط و فقط برای خداوند باشه، هر گونه نیاز، هر گونه مدد، هر گونه ادرکنی، هر گونه شفاخواهی، هر گونه روزی خواهی که متوجه قبرها یا انسانها بشه، عبادت غیر خداونده. پس این کسانی که بر سر قبرها این عبادتها را میکنن، سفره محرم پخش میکنن،
سینه میزنن، زنجیر میزنن، روزخوانی میکنن، اینها همه و همه در دام شیطان افتاده اند و شیطان لعین شکل زندهش آخوند بدعت گذاره که سرباز فداکار شیطانه، بلکه شیطان خودش ازش عبرت میگیره. چه خوب گفت مرحوم کامبوزیا، شیطان لعین راندز دربار خدا شد، امامه به سر کرد و معین الغربا شد. و آخوند ساواکی بود که بچهش بعداً رئیس رادیو بی بی سی شد. میبینی به کجا ها اصلا. اگر بی بی سی نمی بود خمینی تو یه چیز نمی رفت، کره ماه نمی رفت، 15 میلیون 20 میلیون ایرانی اون تو کره ماه نمی دیدن. تا بدونید که سررشته ها کجاست. لیکن کلام الهی عبادت را قرین با استعانت با او میاره که غیر از خدا کسی استعانت نجویه. ایاک نعبد و ایاک نستعین، ما ای بار خدایا فقط و فقط، آیه قرآن دیگه، فقط و فقط تو را عبادت میکنیم و فقط از تو استعانت میطلبیم. عجب فقط و فقطیه که از تو استعانت میطلبیم، اما میگیم یا مهدی ادرکنی، یا حسین، یا حسن، یا علی، یا تقی، یا نقی، یا مهدی موهوم. اینا خدا پرستیست یا شرکه؟ آقا شرک از این واضح تر. شرک ابو جهل به این وضوحی نبود که اون میگفت که بابا من بقیه رو شفیع خود قرار میدم، از مالک اصلی خداونده. شرک امروزی از شرک ابو جهل بدتره، برکه اینها میگن که مالک اصلی امامه، آسمان پف کنه باد میبره، ولایت تکوینی داره. ولایت تکوینی و ولایت فقیه و غیر فقیه گفتن شرکش از شرک ابو جهل بدتر و رسواتره در منطق قرآنی. بفهمید، روشن شوید. ما زحمت ها کشیدیم، خداوند به ما توفیق داده تا این حرفا رو در مقابلتون بگیم. خون و دل خورده ایم، رنج خورده ایم، رنج دیده ایم. از شما هیچی هم تقاضا نمی کنیم، فقط خود روشن شوید، خود را نجات دهید. و وقتی که خداوند میفرماید جل جلاله و عم نواله ایاک نعبد و ایاک نستعین، به ما یاد میده که بگویید فقط و فقط تو را عبادت میکنیم، فقط و فقط در مقابل تو کرنش میکنیم. سجده های ما از آن توست، نه از آن قبر. رکوع های ما، خضوع ما، ایمان قلبی ما، استعانت ما، همه چیز از آن توست. یعنی که از قیدبند دیگران راحت شو. آخوند شیاد آمده کاری کرده، خدا رو انداخته کنار، همه چیز دیگر انداخته داخل میدان. همون آتش پرست دیروز که امام پرست امروز شده، همون افسونگر مجوسی دیروز که آیت الله و مرجع امروز شده. فرق نمیکنه. لیکن باید علم الیقین بدونیم ای بینندگان ارجمند که مردم پیش خداوند همه مساوی هستند. بین انسان ها و بین خداوند خویشاوندی نیست مگر با طاعت، مگر با عبادت، مگر با بندگی، مگر با حرف شنوی. هر فرزندی که از پدرش حرف شنوتر باشه محبوبتر میشه پیش پدر. میخوای فرزند هر کسی باش، لیکن اگر با ادب بودید با ادب باش، پادشاهی کن، بی ادب باش، هر چی خواهی کن.
ادبت تو از نسب بالاتر میبره، ادبت، تحصیلت، پیشرفتت تو رو از نسب بی نیاز میکنه. در حدیثی هست که بسیار ضعیفه این حدیث، البته انا جد کل تقین ولو کان عبدا حبشیا، من جد هر پرهیزکاریم اگرچه برده حبشی باشه. معناش درسته لیکن انظر سند نادرسته. بین خداوند و بین مخلوقاتش هیچ خویشاوندی نیست، خویشاوندیشون بر سر طاعتشونه. اگه این کلمه درست باشه، مقربترین پیش خداوند مطیع ترینه. پس هیچ قرابتی بین انسان و خدا نیست مگر با طاعت. اگر مطیع خدا شدید، موحد شدید، یکتاپرست شدید، احکام دین اجرا کردید، از هزاران انسان بهترید. بلکه قرآن می‌فرماید ان اکرمکم عند الله اتقاکم، مکرمترین شما پیش خداوند متقی ترین شماست. این که فلانی به شما اهمیت نمیده، این که الان به شما اینا مهم نیست. بهشت دوزخ دست این آن نیست. و این آیه بر انسان مؤمن کافیه. از دهن حضرت ابوذر در حالت خشم یک کلمه از دهنش در اومد. یکی از دوستانش، یکی از صحابه گفت که ای سیاه زاده، ای ابن سودا، ای فرزند که مادرت سیاه بوده. وقتی رسول خدا صلی الله علیه و آله این سخن رو شنید بسیار خشمگین شد و از ابوذر اعراض کرد. این حدیث رو بخاری روایت میکنه، حدیث کلینی ها نیست. فرمود که یا ابوذر اعیرته به امه انک امرؤ فیک جاهلیه. ای ابوذر، به خاطر مادرش شماتت کردی، باش عیبجویی کردید، تو شخصی هستید که درت هنوز جاهلیت هست. ابوذر وقتی این حرف شنید سرشو گذاشت زمین تا بلال با پای خودش قسم خورد براش، با پای خودش بذار رو صورت من تا اینکه کفاره بدی من باشه. کلینی نقل میکنه که لا تبثوا سرنا، اسرار ما رو منتشر نکنید، موضوع ما رو همیشه کتمان کنید. 222. و شارح کافی میگه که امر ما یعنی خلافت و امامت. و دوباره به جعفر نسبت میداد که کسی که سخنان ما رو منتشر کنه گویا که مثل کسی است که منکر ما باشه. و میگه که برکه از دشمنان دین بر نفس شارحش میگه بر نفس مقدس خودش میترسید و بر شیعیان خودش میترسید و چون تقیه شدید بود و لذا از منتشر کردن سخنان خودش پرهیز میکرد. نه چیه؟ یا بندهایی است در واقع از یک فراماسوری منظم در اون زمان که در سایه ائمه میخواهند نقشه‌های خودشون اجرا کنند. همیشه یک میثاق دائم بر مخفیکاری هست که امر ما مستوره و مقنعه. هر کسی که اونو فاش کنه خداوند سرشو فاش کنه. و نصوص امامیه آغاز امر
ولایت و تو اون موقع ولایت فقیه نبود، فقط ولایت بود، یا امامت رو به دست شخصی یا به دست فرقه‌ای به نام کیسانیه میشناسه که میگن که سر ما همچنان مخفی بود تا اینکه فرزند کیسان در قریه ها و بیابان ها و اطراف روستاها اونو شروع کرد به ظاهر کردن. و این کیسان همون شخص مشهور مختار بن ابی عبید الثقفی است که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم در روایتی صحیح درباره او گفته بود که در بنی ثقیف یک کذاب و یک مهلک ظهور خواهند کرد، یک ظالم که حجاج باشه و یک کذاب که همین مختار بن ابی عبید الثقفی باشه. این همون اولین کسی است که موضوع وصایت را، موضوع امامت را، موضوع ولایت را بین مردم ظاهر کرد. چرا در اول اسلام نیست؟ اگر این چنین مهمه، چطور مشرکان مکه، مسلمانان صدر اسلام، کلمه توحید را از پیامبر شنیدند و چه مرضی دارند نعوذ بالله که کلمه ولایت را ازش نشنوند؟ به قول کسروی چه مصلحتی درشون هستش که ولایت رو ترک کنند؟ این تیم‌های سری که در واقع رؤوس اقلام خطوط اساسی ولایت رو میگذاره، همیشه بر وفق مراد و روش سبعی اصرار میکنه که خودشونو در زیر پرده زیدیه مخفی کنن، چون زیدیه شیعیانی هستند معتدل و این قلوبها رو ندارن. ويعلمك من تأويل الأحاديث. تعبیر خواب یه فضل بزرگیه. این فضیلت خداوند به بعضی از بندگانش میده. مثل بقیه علوم دین نیست که مقدماتی داشته باشه، اصولی فروعی داشته باشه، آدم بخونه و یاد بگیره. تعبیر سخن، تعبیر خواب اینه که شما بدونید مقصود از این خواب چیه، مقصود دورش چیه. این چیز بزرگیه و در این مورد یوسف سرآمد زمان بود. کلمه تعویل از اوله گرفته شده، یعنی سخن رو به اصلش بازگردوندن، به مقصد گویندهش بازگردوندن. و یتم نعمته علیک، نعمتش را بر تو تکمیل میکنه. نعمتهای دنیا زیاده، فراوانه، لیکن همه این نعمتها، این همه نعمت بدون هدایت نقمت نعمت نیست. بدون اینکه انسان خداشناس باشه اینا نعمت نیست، بلکه باید حسابشون رو پس بده. ولذا اهل علم میگن که بزرگترین نعمت نعمت هدایته. اگر مالک جهان باشید و هدایت ندارید، هیچ، از ذره ذرش قران قرانش سوال میشید، آخرش هم جهنم، نعوذ بالله. ولذا خدا میفرماید که و نعمت کانوا فیها فاکهین، این نعمت ها که این همه نعمت ها که ازش برخوردار بودن. نعمتی که هدایت نداشته باشه نعمت نیست. هدایت مثل کلمه یک میمونه. مثال عرض میکنم، مال یه صفر جلوشه، مال هدایت میشه 2 تا نعمت، هم دیگر تکمیل میکنن. مثال
همسر یه صفر دیگه 10 میشه 100 مثال. فرزند نیک یه صفر سوم میشه 1000. و مثلا خانه خوب یه صفر دیگه میشه 10,000. ماشین خوب یه صفر دیگه میشه 100,000 و هاکذا برو میلیون. اینکه رزقت در شهر خودت باشه یه صفر هفتم، خب و هر چی همینطور برو جلو. لیکن اگه یکو برداری همه اینا صفر به درد نمیخوره. هدایت چون این نقشی رو بازی میکنه، خداشناسی. و وقتی که یوسف از چیزی که اونو اصلا ناراحت میکنه، پریشانش میکنه، به پدرش پناه میبره یا هر مشکل دیگری، انسان به کسی پناه میبره که او رو دوست داره. و چه کسی نزدیکتر از پدر؟ بلکه در نظر فرزند پدر همه کاره و هر چیزی باشه میره پیش پدرش. وقتی که یوسف علیه نبینا الصلاة والسلام رؤیای خودشو، خواب خودشو به پدرش تعریف میکنه، این وقتی که یعقوب میگه که قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک، فوری محبت پدری اومد سراغش، با وجود که همه فرزندشن، لیکن این کوچکتره، کوچکترین محبوب تره. چطور که کوچکترین صفات ویژه خاصی هم داشته باشه. آثار نبوت را یوسف درش ببینه، یعقوب درش ببینه. تا این خواب شنید ای پسرکم این داستان رو بر برادرات قصه نکن. از کلمه رؤیا فهمیده میشه که این خواب، این رؤیا از رؤیت دیدن، از این دیدن مشخصه این دیدن یه خوابه، دیدن بیداری نیست. چرا؟ برای که خورشید و ماه و ستاره ها بر هیچ کسی سجده نمی کنن در بیداری. و این اولا دقت زبان عربی رو میرسونه. بر کلمه یکیه، همون رعایه، رؤیته، لیکن به اختلاف اون شخصی که اونو دیده باشه معنی متفاوته. شما وقتی چیزی رو میبینید که بیدارید بهش میگه رؤیت از رعا. وقتی چیزی رو که میبینید که خوابید بهش میگه رؤیا، نمیگه رؤیت. و مصدر متفق علیه بین هر دوتاشون رؤیت دیدنه. شما همون چیزی رو که دیگران میبینن میبینید در دیدن. خب اما در خواب، در رؤیا نه. رؤیا برای اونی میاد که خوابه. پس در رؤیت متفقن، هم خواب هم بیداری، در حالت متفاوتن. که آیا این رؤیا در حالت خوابه در حالت بیداریه. و در اعرابشون هم هر دوتاشون مؤنثه، هم رؤیت هم رؤیا. بلکه علامت تأنیث یا تای یا الف ممدوده یا الف مقصوره. رؤیت حقیقی که در بیداری رخ میده با تای مؤنثه ازش استفاده میشه و اصل تأنیث هم در همینه. اما رؤیت در خواب یا رؤیا الف تأنیث میگیره. خب اما کلمه رؤیا که برای خواب باشه، یک آیه در قرآن اومده که اینو یه طوری به اصطلاح
خدشه‌دار میکنه. چطور؟ وقتی خدا سبحانه و تعالی از لحظه ای حرف میزنه که پیامبر خدا علیه السلام به آسمان رفته. در سوره اسراء آیه 60 میخونیم و ما جعلنا الرؤیا التي اریناک الا فتنة للناس. ما رویایی را که به نشون دادیم اونو جز فتنه برای مردم قرار ندادیم. خب ولذا بعضی میگن که به اشتباه البته که این رویای خوابه، رویای بیداری نیست. این یک چنین گفتن معنا رو نفهمیدن. بلکه معنای این سخن اینه که اون چه که برات رخ داده ای پیغمبر جز در خواب رخ نمیده، لیکن تو در واقعیت اونو دیدید. به دلیل اینکه بعدش میفهم فتنة للناس، این خودش فتنه‌ای برای مردمه، برای تصدیق کردنش بدون ایمان آسان نیست. و رسول خدا علیه السلام اگر میفرمود که من اینو در خواب دیدم، رویای منامی بوده، هیچ کسی اون تکذیب نمیکرد. لیکن وقتی گفت که این رویای حقیقیه، من با چشم سر دیدم، و رضا قرآن بهش به این عبارت تعبیر میکنه که فتنة للناس، اینو یه فتنه و امتحانی بر مردم قرار دادیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین، یعنی ای بار خدایا غیر از تو هیچ کسی رو عبادت نمی کنیم و غیر از تو از هیچ کسی استعانت نمی طلبیم. خب این آقایونی که این آیه را شب روز می خونند بعد میگن یا حسین ادرکنی و یا مهدی، اینا غیر از خدا کسی نمی خوانند؟ غیر از خدا استعانت نمی طلبند؟ اینجا یه مغلطی ممکنه ذهن بعضی از جاهلان رو چیز کنه، اذیت کنه که آقا شما در نمیگی ماشینت خراب بشه از کسی دیگه کمک نمیگیرید. آقا این در امور دنیوی است، ما در امور اخروی حرف میزنیم. در امور دنیوی اون آقا که مکانیکی که میاد ماشین تو رو درست میکنه اون مالک این کار هست، میتونه این کار رو بکنه، اما هیچ کسی مالک غیب نیست، هیچ کسی مالک شفا نیست. امور غیبی رو، امور بشر رو، این کائنات غیر از خداوند کسی دیگه اداره نمیکنه. ولی با این تلبیس ها، با این مغلطه ها پیروان خودشون رو فریب میدن. و وقتی که شما از غیر از خدا کمک میگیرید، غیر از الله کمک میگیرید، از بشر کمک میگیرید، هر چقدر این بشر نفوذ داشته باشه، قدرت داشته باشه، همش تازه زنده باشه، در محدودیت بشریشه، طرفت العینی جهان بر هم زند، کس نمی آرد که آنجا دم زند. در محدودیت بشریشه. ما در عالم متغیرات زندگی میکنیم، در عالمی که همه چیزش هم در حرکت و هم در دگرگونی. قوی ممکنه ضعیف بشه، صاحب نفوذ ممکنه بیچاره بشه و تازه اینم رخ نده ممکنه بمیره و کسی غیر از خدا نمیمونه. ولذا خداوند میخواد که طرف قرارداد خودش را که مؤمن باشه از ذلت دنیا دور کنه، از ذلت پستان دور کنه، از ذلت خاکان دور کنه. آخوند پلید میاد خاک به سر میکنه. این عکسایی که برنامه رنگارنگ نشون میده، چادرهای زنا پر از خاک، مردا پر رو صورتشون پر از خاک، خودشون رو خاک به سر میکنن که آقا من کلبلیم. کلب شدن، سگ شدن افتخار داره؟ فرهنگ کلبی، فرهنگ سگی این افتخار داره که تصوف منحرف و تشیع منحرف درستش کرده؟ همش کلب درست کنه. پیغمبران آمدن انسانها رو انسان بکنن، به انسانیت خود بازگردانن، نه کلبلی. و چرا آخونده خود کلبلی نمیشن؟ چرا خود خاک به سر نمیکنن؟ چرا یک مرجع شما ندید که خودش خاک به سرش کنه، به سر کله خودش بزنه؟ مگر بیاد برای فریبکاری مردم.
لذا خداوند میخواد که انسانها ذلیل دیگران نشن، از حی و زنده استعانت بطلبند و کمک بطلبند که مرگ را درش راهی نیست. خداوند متعال از قوی استعانت بطلبند که ضعف را درش راهی نیست، از قاهری استعانت بطلبند که تنها اوست که میتونه همه هستی را در رهن اشارش بکنه و کرده. همه این هستی در رهن اشارشه، کن فیکون. لیکن اینو مؤمن میدونه و وقتی که از خداوند کمک میگیرید، خداوند حی و حاضر در پهلوته و تنها اوست که ضعفت را به قوت مبدل کنه. ولذا مؤمن همیشه به یک نیروی برتر از خودش پناه میبره. بلکه کسانی که با پیغمبران می جنگن، با دین خدا می جنگن، با پیام آسمانی می جنگن، همیشه صاحب نفوذان و قدرتمندان و چپاولگران و کارتل های نفتی و نمیدونم درندگان و چرندگان جهانن، بلکه منفعتشون در خطر میشه و خواه نخواه با مؤمنان وارد گفتگو، وارد کشمکش میشن، وارد جنگ میشن. و لذا خداوند در این کشمکش بین حق و باطل، در این جنگ بین حق و باطل میگه که بیاید مرا پهلوی خود قرار بدهید، از من کمک بطلبید، نه از قبرها. دست نزدن به اسباب اهانت به شرع الهی است و مسلمانان در این مورد بسیار مقصرند. یکی دو قرنه که در خواب عمیق فرو رفته‌اند و لذا دیگران ازشون سبقت گرفته‌اند. و چنگ نزدن به اسباب دنیوی اهانت به شرع الهی است و وقتی که به اسباب چنگ زد و به پیروزی نرسید، باز خداوند پشت سرشه، به شرطی که به فرمان الهی گوش کنه. اون وقتی که اسباب دنیوی به سراغش نیاد، به کمکش نیاد، میدونه که ربی هست که جز او نه عبادت میشه و نه استعانت، که در چنین لحظاتی تنهاش نمیگذاره، بلکه اون رب الاسباب موجوده. ولذا خود مؤمن همیشه به سوی آسمان نگاه میکنه، همیشه نظرش خودش بر زمینه و نظرش به سوی رضای خداوند آسمان و زمینه. باندهای سبعی و ساسانی تونستند ملت ما را با توطئه چینی قرنها از پیام آسمانی دور کنند و با قرآن بازی کنند و معنایش را آن هم به اسم قرآن و به اسم آل بیت چنان خالی کنند، چنان تحریف کنند که هیچ دشمنی از دشمنان اسلام این کارو نکرده. ما رو، مؤمنان را، صالحان را، موحدان را، کسانی که با او پیمان بستند، کسانی که مراد خودشان رو تابع مراد او کرده اند، از دستوراتش پیروی میکنند، ولی و دوست خود قرار داده. و همچنین پیامبر را و کسانی را که ایمان آوردند، اینها رو در یک خط قرار داده که همه شما دوست منید.
ولی منید، محبوب منید. دشمنان منو، اونهایی که با دعوت من می جنگند، اونهایی که با دین من می جنگند. و این جنگ راه های متعدد داره. اون چی در کشور ما مشخصه دشمنی با توحیده، دشمنی با خداپرستی راستینه. چرا؟ چون خداپرستی راستین و توحید راستین مچ دکانداران دین رو باز میکنه. علتش اینه. از یک طرف دشمنان خدا قدرتشون محدوده، خداوند قدرتش نامحدوده. ما وقتی در زیر چتر ولایت خدا میریم با ایمان آوردن به اون، گویا که به قدرتی نامحدود پناه بردیم و خداوند اینجاست که ما رو منع میکنه که از دشمنان او ولایت دشمنانش را قبول نکنیم، ولایت تراشان را قبول نکنیم، ولایت امام تراشان را قبول نکنیم، ولایت قبر پرستان را قبول نکنیم، بلکه زیر پرچم ولایتش بریم و بس. پس بدیلی که به ما داده اینه که با دشمنان من دوستی نکنید، که دوستان من شما هست، دوست شما من هستم. در اصول کافی اومده. این نکته برای من خیلی مهمه که چطوری اینها در زیر نامهای متعدد محترم، در زیر مذاهب محترم مخفی میشن. این تیم ها و این پروتکل سازها و این مافیاها و این باطنیه ها و این قرامته ها چطوری در زیر نامهای مشهور و خوشنام، افراد خوشنام یا مذاهب خوشنام مخفی میشن تا به هدف خود برسن. کفوا السنتکم، هکذا اصول کافی میاره. زبانتون رو ببندید. والزموا بیوتکم، خونه هاتون بشینید. ولا تزال الزیدیة لکم وقاء ابدا، همچنان پیوسته مذهب زیدی برای شما پوششی است. اون زمان البته این زمانی که کافی بوده. اصول کافی جلد 2 صفحه 225. هنوز اثناعشریه ظاهر نشده. و برای اینکه زیدی مذهبی بودن شجاع و برای رسیدن به حکومت می جنگیدن، و شما میگه برای اینکه زیدیه برای طلب ولایت، طلب حکومت می جنگن و شما تغییر کنید و سالم میمونید. میگه شارح کافی میگه، شرح جامع 9 126. اگر ولایت یا وصایت یا امامت جفت نبوته، سن و نبوته یا بالاتر از نبوته، چرا همیشه سریه؟ چرا همیشه باید مخفی باشه؟ تا حتی اینکه خود رسول خدا صلی الله علیه و سلم هم مخفیانه اونو به علی بگه. آیا این عاقلانه است؟ آیا این یک توطئه سری است یا دین روشن و واضح؟ چرا در اسلام همچین سرها و همچین این اسلامه یا یک حزب سیاست بازه؟ چرا در اسلام چیز دیگه همچین سری نداریم؟ اگر محمد علیه السلام چون مخفی کاری و سری کاری میکرد که دعوتشو علنی نمیکرد. اونا وقتی که تنهاست، وقتی که در مکه مکرمه تنهاست یا دعوتشو علنی میکنه. الان در مدینه اومده، دولت تشکیل داده، کشور داره، مردم
جان فدا داره، مجاهد داره، الان بازم ولایت رو مخفی بکنه؟ کدوم عقل اینو میپذیره؟ اما عقلهایی که با زنجیر سر خودشون میزنن حاضرن تفکر بکنن. ما کوششمون اینه که عقلهای بعضی از برادران خود را که دیگران فاسد کرده اند صالح نماییم، اون هم با نور اسلام، اون هم با نور قرآن. قل الحق من ربکم من شاء فلیؤمن و من شاء فلیکفر. ما اون چرا که شرط بلاغ است باید ابلاغ کنیم. ما علینا الا البلاغ. وظیفه ما جز این نیست که حقیقت رو مردم برسونیم، انتخابش با خودشونه، دلها دست خدایه. ولی اگر ولایت در قاموس اسلامی جایی می داشت، نه این که فقط مثل نبوت بود یا بالاتر از نبوت بود، چرا این مخفیه؟ چرا نماز مخفی نیست؟ چرا روزه مخفی نیست؟ چرا جهاد مخفی نیست؟ چرا حج مخفی نیست؟ همین ولایت چی درش هست که همش مخفی باشه؟ اگر مخفیه چرا ولایت فقیه مخفی نیست؟ چرا ولایت فقیه اومده حکومت در دست گرفته؟ انما ولیکم الله و رسوله والذین آمنوا. همانا دوستان شما خداوند و پیغمبرش و مؤمنان هستند. کدوم مؤمنان؟ اونهایی که حرف پیغمبر رو تغییر ندادن، اونهایی که دین پیغمبر رو تغییر ندادن. آیا اونهایی که ختم نبوت قبول ندارند، اونهایی که 12 تا امام تراشیدند و به جای پیغمبر نشانده اند و بعد امامت را از پیامبری بالاتر برده اند، اینا دوستان خدا هستند یا دشمنان خدا؟ شما خود قیاس کنید. اونهایی که توحید خدا را تغییر داده اند و صفات الهی را قبرها داده اند تا خود با این قبرها کاخهای سلطنتی درست کنند، آیا اینها دوستان خدا هستند یا دشمنان خدا؟ شما خود قیاس کنید. وقتی که خداوند ما رو از ولایت و دوستی تحریفگران و باندهای سیاسی گذشته که با دین خود بازی کرده اند و دینشان را و کتبشان را تحریف کرده اند منع میکنه، آیا باندها و تحریفگرانی که در دین ما پیدا میشه باید با اونا دوستی کنیم؟ حکم یکیه، نتیجه هم یکیه، فرقی نمیکنه که. یعنی هر کسی که این صفاتو داره، چه خامنه‌ای باشه، چه خمینی باشه، چه مکارم شیرازی باشه، چه منتظری باشه، چه سیستانی باشه، چه تلویزیون سلام باشه یا تلویزیون محبت باشه، هیچ فرق نمیکنه. هیچ فرق نمیکنه. دوستی با کسانی که با دینشون بازی نکردند، با کتابشون بازی نکردند. آیا امروز در داخل اسلام کسانی مثل ولایت تراشان و امام تراشان و ولایت فقیه تراشان با اسلام بازی کرده؟ شما به من نشون بدید. اینه که علتی که نمیتونن بیان سراغ مناظره ها، برای که شما رو با بازی مولا نصرالدینی بفریبن توی تلویزیون ها. با وجودی که در کتاب بیان میگه ملعون و مطروده کسی که قبل از 1000 سال بعد از من یک شریعت دیگه بیاره، اما 7 سال نگذشت شخصی به نام بها اومد یه شریعت جدید آورد و بر فرزندش عبدالبها هم وصیت کرد که اونم بعد از او شوقی افندی رو براش وصیت کرد و ایشون میگه که رئیس
تمام این فرقه اون موقع یک صهیونیست به اسم بترسون این فرقه ها رو، این فرقه های باطنی رو که اعلام میکنه؟ این خمینی رو که اعلام کرد؟ ولی یک معیار باید در دست داشت، قرآن و بس. قرآن و آنچه قرآن گفته. وقتی که قرآن ما را از دوستی و ولایت با بازیگران دینی در هر لباسی باشند، در هر دینی باشند، با فراماسورهای فرقه‌ای در هر دین و لباسی باشند، با بازیگران سیاسی نهی میکنه، برای اینکه اینها نمیتونن کمک و یاور مؤمنان باشند در تقویت ایمانشون. برای که یک انسان مؤمن همه زندگیش، همه حیاتش بر مبنای ایمان و عقیده و ایدئولوژیش دور میزنه و اگر تحریف کنندگان کتب سابق یا لاحق ایمانی می داشتن، کتب خود را تحریف نمی کردن. وقتی که خودش نتونسته بر جاده بمونه، چطوری دیگران رو کمک میکنه؟ چطوری یک موحد و مؤمن رو کمک میکنه؟ برای که در کتب سابق بشارت های متعدد، همچون که قبلا هم عرض کردم، راجع به پیامبر اسلام بوده و هنوز هم هست. وقتی کسی نتونه خودشو هدایت کنه، دیگران چطوری هدایت میکنه؟ خاخام ابن سبا که مبدأ وصایت را تراشید، مبدأ امامت را جعل کرد، مبدأ ولایت هارون بنی اسرائیل را به مبدأ ولایت آل محمد منتقل کرد تا بدین وسیله به جنگ اسلام بیاید و بدین وسیله همطور که بارها عرض کردم در تاریخ اسلام فتنه های بپا شد، خون های ریخت که مسلمان ها در تمام جنگ های خود در تاریخشون با دشمنان خود این همه کشته ندادند. هنوز چشم ها باز نمیشه؟ هنوز نباید از تعصب ها دست برداشت؟ هنوز خودمون نباید به سراغ قرآن بریم؟ ابن سبا معتقد که نه، توطئه‌اش بر این بود که وصیت فقط مال علی است. اون تخم اولو کاشت، بذر اولو کاشت و بعد از او کسانی اومدن که این وصایت را در مورد افراد دیگر از اولاد علی تعمیم دادند و این هسته های زیرزمینی توطئه چین که با آرامش و با سکوت گام به گام میرفت جلو و کار میکرد، ولی گاهی که بوی از این سخنان به اهل بیت میرسید به طور قاطع اونو نفی میکردن، همچنان که جدشان حضرت علی امیر المؤمنین رضی الله تعالی عنه نه که موضوع رو نفی کرد بلکه اونها رو محاکمه کرد. آیا کسانی را که امروز
2000 روایت تراشیدند برای تحریف قرآن، یعنی مدعیان امامت، مدعیان ولایت، مدعیان تشیع. آخونده رو میگم، حوزه ها رو میگم، مردم رو نمیگم. مردم بیچاره سرگردان که چیکار بکنن، تازه دارن روشن میشن. آیا با اینها باید دوستی کرد یا دشمنی؟ علت که یک علته، علتی که ما رو از ولایت و دوستی باندهای ادیان سابق نهی کرده بود چی بود؟ تحریف کتبشون، عدم ایمانشون، جنگ با مسلمان ها، با موحدان، با مؤمنان. خب الان همین اینها در لباس اسلامی کار میکنند. بدتر دشمن دوست ما را نتوان کرده علاج. اینا که در داخل اسلامی کار میکنن. آیا به اسم وحدت اسلامی همین کارا نکردن؟ با باز کردن راه‌های متعدد شهوت‌ها، از راه متعه و غیر ذالک، از روز اول تا حالا این کارا نکردن؟ جالب اینه که پیغمبران دروغین همیشه همین کاری کردن. یعنی کار را که امروز آخونده ایران میکنن. چطور؟ راه‌های شهوت رو باز کردن. یک پیغمبر دروغین شما نمیبینید که مردم ازش سوال کنند که آقا پیغمبر، شما اسود انسی، نمیدونم طلع سجا، بهاءالله قادیانی، شما دلیل پیغمبر معجزاتون چیه؟ هیچ کسی این سوالا رو نمیکنه. چرا؟ برای که اینها را کارشون اینه که تکالیف از دوش مردم بردارن. آیا اگر کسی به نام اسلام اومد و گفت من جمهوری اسلامی تشکیل میدم، لیکن همین کارهایی که پیغمبران دروغین کردن، امام تراشان دروغین کردن انجام داد، این مستثناه؟ مگر آقای خمینی نیامد برای ایجاد وحدت سنی، شیعه و سنی؟ جالبتر این که امام رشید رضا از امام محمد عبدو نقل میکنه که میگه من بهار دیدم در بیروت، در ایام حکم عثمانی، که این آقا نمازهای پنجگانه می آمد. و این موضوع رو من از شهیرترین مشهورترین دانشمند مصر که وزیر اوقاف هم بود مدتی نقلش میکنم، شیخ محمد متولی شعراوی، میگه این آقا نمازهای پنجگانه هم می آمد. ما ازش پرسیدیم که چطور شما اون موقع میگفتن شیعه هستید و نمازهای پنجگانه حاضر میشید؟ گفت من میخوام بین شیعه و سنی وحدت برقرار کنم. این همین دعوتی رو که خمینی مطرح کرد. اما در روایت کلینی هست که زید ابن علی به ابو جعفر گفت که ای ابو جعفر، من زید، مذهب زیدی تا حالا هم مذهبی است محترم و مورد بازی ولایت بازان نتونست قرار بگیره، ولسا اونو پوشش قرار میدادن اما دیدن به هدفشون نمیرسن. با زید هم بیعت کردن و بعد ازش وقتی که صحابه سوال کردن بر اونها ثنا گفت مثل خود علی، تعریفشون کرد، تمجیدشون کرد، رفضش کردن. از اون روز به رافضه مشهور شدن. ولسا وقتی که اجازه بدیم من بین شیعه و رافضه فرق قائل بشم، اگرچه این فرق به این معنی که مردم و شیعه بگم، روحانیون و رافضه اگر گفتم، اگرچه من دوست ندارم این کلمه رو به کار ببرم، اما این کلمه امام زیده. وقتی که او رو ترک کردن، تنهاش گذاشتن، منکرش شدن، گفت که من با ابو جعفر، من با پدرم می نشستم بر یک سر یک سفره و لقمه رو بر دهنم می زاشت و بر من شفقت داشت. آیا از آتش دوزخ بر من نمی ترسید که دین رو به تو خبر داد، امامت رو به تو خبر داد، وصایت رو به تو خبر داد، ولایت رو به تو خبر داد،
و منو آگاه نکردش. شیطان طاق مکار میگه که جعلت فداک، من فدات بشم، بلکه به خاطر شفقتش از آتش دوزخ تو رو بهش خبر نداد. میترسی تو اونو قبول نکنی، به خاطر شفقت به تو اونو بهت خبر نداد تا اینکه داخل آتش نری، و به من خبر داد. دوستی خالق خرسه. اگر من قبول کردم نجات پیدا میکنم، اگر قبول نکردم مهم نیست که من داخل آتش برم، براش اونقدر مهم نیست. تو رو بخدا این سخن یک امامه. اصول کافی 174. و از اینجاست که یک دانشمند شهیر مصری به نام محب الدین خطیب میگه که این نص، این متن از تنقیح المقال از ممقانی، اولی از این نص این استنباط میکنه که شیطان طاق اولین کسی است که این عقیده رو اختراع کرد و امامت را محصور کرد به افرادی معین، امامت و تشریع را، و براشون ادعای اسمت نمود. و اینجاست که اینها برخلاف قرآن، برخلاف زبان عرب، برخلاف عرف عرب، برخلاف عرف زمان پیامبر، از اهل بیت، همچنان که قبلا هم عرض کردم، هر کسی رو که خواستن داخل اهل بیت کردن و هر کسی رو که نخواستن از اهل بیت بیرونش کردن. و این چنین بود که شیطان طاق اکذوبه امامت را تراشید، که از این ویرانگران تاریخی، که از این مکاران، که شاگردان ابن سبا، شاگردان و رهروان خاخام ابن سبا به نام شیطان طاق اکذوبه امامت را تراشید. بعد از این که ابن سبا اونو مدعی شد که مخصوص علی است، ایشون اومد تعمیمش داد که بعداً شد اصل دین و مذهب، و بلکه مثل نبوت، و بلکه بالاتر از نبوت. اینا دینه. تا کی مردم ما خواب باشند؟ تا کی مردم ما به آخوند سواری بدن؟ تا زمانی که این اندیشه ها را نشناختند، تا زمانی که به سخنان ناصحان خود گوش ندادند، تا زمانی که خود سراغ قرآن نرفتند، تا زمانی که عقلشون را به دیگران دادند. و لذا اونها وقتی که امثال آقا جری رو که یک کلمه میگه که آقا ما بوزینه نیستیم که تقلید کنیم، این چنین محاکمش میکنن، چون میدونند که انسانها اگر بوزینه نباشند دیگه تقلید نمیکنن. تقلید که نکنن پول آخوند رفت، جیب آخوند خالی شد، جیب روحانی خالی شد. جیب که پر باشه تقاضای چیز دیگه هم میکنه. الله المستعان، الله المستعان. ای خدایا ملت ما را بیدار کن، ای خدایا ملت ما را بیدار کن، ای خدایا ملت ما را با نور قرآن، با نور نبوی، علم نبوی بیدار کن، و از این شرارت ها، از این ولایت بازی ها و از این ولایت فقیه بازی ها نجات بده. ای بار خدایا تو میدانی که ما هدفی جز روشن کردن مردم خود نداریم. وقتی که خداوند میفرماد که انما ولیکم الله و رسوله، ولی شما خدا و رسول و کسانی که ایمان آوردن هستند، فوری باید بفهمی که وقتی خداوند از موالات یک قوم نهی کرده، یک
ولایت بزرگتری به ما داده، اون ولایت خودشه. یعنی کسانی را که صادقانه نمیتونن برای ایده و عقیده شما کمکتون باشند، اونها رو به ولایت نگیرید. چرا؟ چون خداوند متعال او ولی شماست. همچنان که مؤمنان موحدان ولی همدیگه هستند، دوست همدیگه هستند. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض. زنان و مردان مؤمن اولیای همدیگه هستند، دوست همدیگه هستند، ناصح همدیگه هستند. بلکه انسان گاهی ضعیف میشه. یک انسان گاهی ایمانش قوی میشه، گاهی ایمانش ضعیف میشه. هر چقدر انسان به طاعت‌ها و عبادت‌ها نزدیکتر باشه ایمانش قوی‌تره، هر چه به معاصی نزدیکتر باشه ایمانش ضعیف‌تر میشه. مؤمنان وقتی که اولیای همدیگه هستن، دوست همدیگه هستن، همدیگه رو نصیحت میکنن، همدیگه رو راهنمایی میکنن. ممکنه شما در یک جای ضعف پیدا کنید، دوستت در جای دیگه ضعف پیدا کنه، همدیگه رو نصیحت میکنید، همدیگه رو تکمیل میکنید، همدیگه رو تقویت میکنید. نصیحت در راه خدا یکی از اوامر مهم دینه. النصیحة لله و لرسوله و لعامة المسلمین. انسان به خاطر خدا، به خاطر رسولش و برای همه مردم باید اون چرا که میدونه راهنمایی کنه، نصیحت کنه. ولی میبینیم که از صفات مؤمنان اینه که تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر. به حق هم دیگر رو وصیت میکنن، همیشه دنبال حق هم. ولیکن حق پرستیدن زحمت ها دارد، رنج ها دارد و لذا نیاز به صبر داره. بلکه راه حق سخته. پیامبر فرموده که راه جنت فرش شده با سختی هاست، راه جهنم فرش شده با شهوت هاست. بلکه اصحاب حق، حق پرستان در راه حق مشکلات میبینن. امکان نداره انسان در راه حق قدم بگذاره، هر کسی به اندازه ایمان خودش و مشکل نبینه. و در رجال کشی هستش که توطئه هشام بن حکم درباره امامت داشت شیوع پیدا میکرد. خبرش به هارون الرشید رسید و یحیی بن خالد برمکی گفت که ای امیر المؤمنین، این هشام فکر میکنه که در روی زمین امام یعنی حاکم، امامی غیر از تو هست. پیشوای در منطقه اسلامی امام یعنی حاکم. بعدها که حاکم حکومت از علم جدا شد امام در علم دینی و شد امام در حکومت، رهبر دینی، رهبر مذهبی. در ابتدا یکی بود و اون گمان میکنه که در روی زمین یک امام دیگه وجود داره که واجب الطاعه. و سبحان الله، بله. و میپنداره که اگر اون امام بهش دستور بده خروج میکنه. و هارون رشید از این سخن غافلگیر شد. یعنی چی؟ یعنی که تا حالا این توطئه شکل نگرفته، هنوز علنی نشده. حتی تا قرن هفتم کتاب‌های مثل اصول کافی در بازار نبود. و هشام بن حکم شریک شیطان الطاق در این توطئه، شاگردان ابن سبا
در خط کلی اون چرا که راجع به امامت بود از موسی کاظم نقل میکرد که در واقع یعنی به اون نسبت میداد که بدترین اساءه رو به موسی کاظم کرد تا اینکه مهدی عباسی اونو زندانی کرد که نکنه خروج کنه و ازش عهد گرفت که بر علیهش خروج نکنه و اون هم قبول کرد. نه او نه یکی از فرزندان او و به خدا قسم به خدا قسم نه این کار منه و نه حتی با خودم همچین حرفی زدم. و این موضوع رو اتفاقا ابن کثیر هم نقل میکنه و شیخ الاسلام ابن تیمیه هم نقل میکنه که موسی کاظم در میان مردم اینطوری شایع شده بود که رغبت به حکومت داره و لذا مهدی اونو با بعد از اون رشید او رو زندانی کرد. با وجود که قسم بخوری نه من خودم همچین تصمیم گرفتم نه با خودم. یعنی چی؟ یعنی این شایع سازان، این تیم‌های اطرافش، این تیم‌هایی که نام پاکان را بهانه کرده اند و ظاهره که این شایعه رو هشام بن حکم و مافیای توطئه‌گرش بر علیه ساختند. ولذا روایت های امامیه هم میگه که موسی کاظم به خاطر شایعه های هشام و امثال هشام زندانی شد و وقتی که هارون این سخن رو شنید دستور داد که مواظبش باشن و روایت های امامیه هشام متهم میکنه که او بود که در قتل موسی کاظم، حتی اونا فکر میکنند یعنی ادعا میکنند که کشته شده، شریک بود. ولذا میگن که هشام بن حکم ضال و مشرکه و در خون ابوالحسن شریکه. خب اگه اینطوریه 1000 بار لعنتش کنید، چرا عقیدهش قبول میکنید؟ او بود که این چیزا رو تراشید. 1000 بار شیطان رو لعنت کنید. وقتی انسان در راه شیطان باشه چه فایده از شیطان لعنت کردن؟ ممکن در راه شیطان نباشه. و همین روایت ها میگه که ابوالحسن ازش خواست که حرف نزنه، ساکت باشه، این شایعه رو درست نکنه. یک ماهی چیز کرد، سکوت کرد، دوباره شروع کرد به همین حرفا زدن. ابوالحسن بهش گفت که آیا دوست دارید در ریختن خون یک مسلمان شریک باشید؟ گفت نه. گفت چرا پس خود سبب میشه خون من ریخته بشه؟ مدتی صبر کرد، دوباره شروع کرد. امام علی زین العابدین ابن حسین از طرف شیطان الطاق متهم میشه که اساس دین و اصول دین و از فرزندش که از صفوت آل محمد مخفیش کرده. همچنین که امام زیدو بهش اتهام میزنه که به درجه شخصی از این امام تراشان نرسیده که قابلیت ایمان به امامتو نداره. چه اهانت هایی بالاتر از این؟ قبلا هم براتون خوندم که اینها چگونه در لفافه این بازی ها از محمد گرفته تا امام حسن عسکری، از علی تا امام، به همشون اهانت کرده. اما اهانت های زیرکانه در قالب دوستی، در قالب محبت. بلکه مشق کلی اینه، منهج کلی اینه. خشت اول چون نهد معمار کج تا ثریا میره و دیوار.
در صورتی که این ولایت تراشان، این وصایت تراشان، این امام تراشان همین خبر رو در مهمترین مصادر خودشون روایت میکنن و اعلان میکنند که شیطان و طاق با تمام وقاحت میگه که چیزی رو از پدر امام زید میدونه که اون نمیدونه، اونم چیزی مرتبط به اصل دین. چرا این مخفی کاری ها؟ اصل دین و این همه مخفی کاری ها؟ این فراماسوری نیست پس چیه؟ این مافیا نیست پس چیه؟ ولی کسی که به دلیل، به تاریخ، به عقل، به قرآن احترام قائل نشه، آیا حقی بیشتر از این داره که مقلد آخوند باشه؟ ای خدایا ملت ما را بیدار کن. و همین شیطان و طاق که جاهز دربارش میگه که همین آقا منکر شد این آیه قرآنی رو که ثانی اثنین اذ هما فی الغار، یکی از دو نفری که آن دو در غار بودن، گفت اصلا این آیه از قرآن نیست. الان بسیاری از این ولایت تراشان همین آرا رو خیلی روشن و صریح و غالیتر دارند، اما میترسند که در میان مردم اونها رو روشن کنند. و اینک خداوند به تلویزیون رنگارنگ توفیق داده که درش مطالبی روشن بشه که در هیچ دانشگاهی از دانشگاه ایران قدرت نشر 1/10 اونها رو ندارن. و کتب امام تراشان نقل میکنه که وقتی که جعفر علیه السلام بهش رسید که شیطان و طاق چنان میگه، فوری منکر شد. گفت که اگر میخواد من اونو باش مناظره میکنم، بحث میکنم. و قبلا هم بهتون نشون دادم که چطوری امام جعفر صادق مناظره کاملی در این مورد داره. اما شریک توطئه مافیای ابن سبع در قدیم و شیطان و طاق بعدها که این وصایت رو تعمیم داد به غیر علی، شخصی است به نام هشام بن حکم، در سال 179 هجری فوت کرده. و قاضی عبدالجبار همدانی میگه که اوست که هم ادعای نصب کرد و هم مردم رو تشویق کرد، اطرافیانش رو تشویق کرد بر سب و شتم ابوبکر و عمر و مهاجرین و انصار. و این نص رو میگه که قبل از هشام بن حکم و تیمش کسی دیگه قبلا نگفته بود. کشی از کتب امامیه نقل میکنه که ما در نزد ابو عبدالله بودیم، 2 نفر پیشش اومدن گفتند که در میان شما آیا امامی هست که واجب الطاعه باشه؟ جعفر صادق منکر شد، نه، امام رهبری کشوری که هستش، امام کیه؟ گفت در کوفه قومی هستن، افرادی هستن، تازگی ها پیدا شدن که میگن امام و واجب الطاعه در میان اهل بیت هست. اونها اهل ورعن، ظاهرا ورع دارن، مثل ورع خمینی، نه؟ ظاهرش پیروانش گمان میکردند که ابایش 70 تا پینه داره. بله، یک میلیونر بالفعل یا بالقوه، ابایش 70 تا پینه داره. با این مظهران تصوف و مدعیان تشیع، با این بازی هاند که عوام میفریبند. و بعد نام برد که عبدالله بن یعفور و فلان و فلان. گفت والله من به اون هم چیزی نگفتم و گناه من چیه؟ بعد خیلی ناراحت شد، صورتش سرخ شد و بعدا اونا رفتن بیرون. گفت پرسید اینا کی هستند؟ گفت اینا زیدی هستند.
پس موضوع حصر امامت به عدد معینی از کی شروع شد؟ ریشه های این توطئه در قرن دوم هجری کاشته شد، شکل گرفت، اون هم به وسیله مافیاهایی که ادعا میکردند که اینها با اهل بیت ارتباط دارند، مثل شیطان طاق و هشام بن حکم. ولی هنوز عقلشون به این نرسیده بود که چاه امام زمان درست کنند، چاه چمکران درست کنند، چاه سرداب درست کنند. هر کسی که در تاریخ اسلام این بازی ها رو روشن کرده کشتنش. لذا من اینها رو صهیونیسم اسلامی مینامم، فراماسور اسلامی مینامم. بعضی ها میگند که امامت محدوده، بعضی ها میگن 5 تا. امام تراشی که شروع شد، بعد تیم‌های اومدن اینها رو منتشر کردن به چی؟ تعمیمش دادن امامتو. ابن سبب علی گفته بود اینها تعمیمش دادن به عالبه، ولی در تعداد دوباره شروع شد اختلاف کردن. بعضی ها 5 امامی شدن، بعضی ها 7 امامی شدن، بعضی ها 8 امامی شدن، بعضی ها 12 امامی شدن، بعضی ها 13 امامی شدن. و اقوالشون در این مورد اونقدر زیاده که مثنوی 70 من کاغذ نیاز داره، ولی همچنان بی دلیله که باید فوت باد میکنه. و اینجاست که بعد از وفات هر امامی که خودشون ساختن عقل مردم باش بازی گرفتن، اختلاف میشه و فرقه های متعددی ظاهر میشه و بعضی ها به امام توقف میکنن، بعضی ها دنبال امام جدیدی میرن، اما هدف همش اینی که از پشت سر امام کسب روزی بکنن. نه این است و نه آن است، حیله نان است. تمام این امام بازی ها بخاطر سلطه، بخاطر پول، بخاطر نان. و تا در قالب وصایت، در قالب ولایت، موروثات دینی خودشونو یا رغبت‌های سیاسی خودشونو یا کینه‌های سابق خودشونو بیان اینجا چکار کنن؟ منتشر کنن. و لذا کتب امام تراشان در این مورد چنان مختلفه. اسماعیلی یک چیزی میگه، اثناعشری یک چیزی میگه، نوبختی یک چیزی میگه، زیدیه یک چیزی میگه. و جالب اینه که امامت، ولایت، وصایت چیزی هم نیست که بشه فرعی باشه، که بشه درش اختلاف کرد. اما اثناعشریه اینها خودشون هم دیگه رو همه تکفیر میکنن. 5 امامی ها 6 امام، 7 امامی ها رو 7 امامی ها 12 امامی ها 12 امامی 13 امامی، همه هم دیگه رو تکفیر میکنن. و اگر اصل دین چنینه پس دین خیلی علکی، پنبه‌ای، آبکیه، نه؟ این خاخام میمون قداح وقتی که قدرت گرفت، خودش و فرزندش سعید که بعداً خودشو عبیدالله نامید، بعد خودشو به مهدی لقب داد، دوباره رفتند کوفه تا نقشهاشون رو از اونجا شروع بکنن. همون شهری که ابن سبا در اونجا بود و بعداً تبعید شد ازش. این میمون قداح خاخام مسلمان شده در اونجا با شخصی به نام حمدان قرمط یک جمعیت سری تشکیل دادن
که هدفش تکه پاره کردن مسلمان ها بود، قدرت اسلام، عقیده مسلمین، و متفق شدند بر ایجاد آرا و اندیشه های الهادی و همه چیزو بر پیروانشون مباح میکردن. شبیه این کارو، اگر همه چیزو نه، شبیه این کارو پیروان خمینی و اون موقع منتظری در کردستان، در بلوچستان، در جای دیگه و الان در عراق از خلال مطع و غیر مطع انجام میدن. ارکان اسلام 5 چیزه. توجه فرمایید. شهادتین لا اله الا الله محمد رسول الله. آخوند از همین ابتدا شروع کرده بازی کردن. پیامبر میگه که شهادتین، یکی از ارکان اسلام شهادتینه، شهادت لا اله الا الله و ان محمد رسول الله. آخوند اومده شهادتین 3 تا شهادت کرده. این بازی با اسلامه یا نه؟ آیا علی، اینا که ادعا میکنند که پیرو علی هستند و شیعه علی هستند، علی شهادتین میگفت وقتی مسلمان میشد یا 3 تا شهادت گفت به خودش ایمان آورد؟ خیلی واضحه، خیلی واضحه. علی اگر شهادتین نمیگفت مسلمان نمیبود، عمر اگر شهادتین نمیگفت مسلمان نمیبود و هکذا بقیه، هیچ فرقی نمیکنه. و اگر جناب محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم که فداه ابی و امی، اگر ایمان به نبوت خودش نمی داشت، نمی گفت انا اول المسلمین، من اولی مسلمانم در این امت. توجه می فرمایی؟ اونا بر اساس چی مسلمان شدن؟ بر اساس این شهادتین. آخوند کذاب، آخوند امام تراش که وارث همون باندهای مخرب قدیمی است، اومده با تک تک اندیشه های دینی بازی کرده. شهادتین گذاشته 3 تا شهادت. دوباره پیامبر میفرمایند و اقام الصلاه و بر پاداشتن نماز. ببینید که آخوند چطوری با نماز بازی کرده. 5 وقت و 3 وقت کرده. آیا اینها همینقدر که به خمس اهمیت میدن، به عاشورا اهمیت میدن، به گریه و زاری اهمیت میدن، به قبر پرستی اهمیت میدن، به نماز اینطوری اهمیت میدن؟ اگر به نماز انقدر اهمیت میدادن، تهران کم مسجد ترین شهرهای جهان نمی بود. آقا تهران انظر مسجد از دبی کمتره. دبی که یک خیابان تهران میشه مثلا عرض میکنه. چرا؟ برای اینکه اینا به نماز اهمیت نمیدن. این نماز باید کوری چشم همینجوری تا مردم نگن اینا مسلمان نیستن. چطور شده در سراسر جهان اسلام؟ ببین مسجدها رو ببینید، نمازهای 5 گانه رو ببینید، مساجد رو ببینید در دنیا اسلام و غیر اسلام. اما برید مساجد مدعیان تشیع، چی هست درش؟ خالیه. البته بهتره که خالیه، با این خرافه ها، با این شرک ها، با این ضلالت ها. ولذا طاق دیدن مساجد درست ندارن. خب پس با اینم بازی کرده. اما اینجا باز کمتر. در مقابل مسجد حسینیه درست کرده. حسینیه و فاطمیه و نمیدونم دیگه هر چی دلش بخواد، تکایا و اینا برای چیه؟ برای بازی کردن با دین. و الا این اسلام دین کاملیه، نیاز نداره که عبادتگاه برای شاه اسماعیل صفوی درست کنه. خود پیغمبرش دستور داده مسجد درست کنی، خود قرآنش دستور داده مسجد درست کنی. دیگه تکیه درست کردن نیازی نیست. شعائرش هم مشخصه، اماکن شعائرش هم مشخصه. اینها
هم شعائر جدیدی درست کردن به نام دین، به نام آل بیت، هم اماکن جدیدی درست کردن، اسلحه رو انداختن کنار. یکیش دادن زکاته. با زکات که چنان بازی کردن 2.5% مال مردم رو کفایت نکرده، برای که زکات مصارفش مشخصه در قرآن، اینما صدقات للفقراء والمساکین تا آخرش. خب اما اینا میگن نه بابا 2.5% اونو مال فقرا و مساکین، نه این کافی نیستش. اومدن 20% اموال مردم رو دزدیدن به نام اهل بیت. 20% خمس. با همش با بازی، با روایت تراشیدن. و خمس دادن ملت محترم حرامه. زکات ندادن حرامه، خمس دادن حرامه. زکات برای کسی است که مالش مونده، 1 سال ازش گذشته خرج نکرد، بیشتر از نصاب هم هستش، بیشتر از حدود 72 گرم طلای قیمتش. اما اگه از این مقدار کمتر داشت یا داشت خرج کرد نمون، هیچ زکات نداره. و صوم رمضان، روزه رمضان، اینا با روزه چنان بازی کردن آقا 2 کیلومتر میره بیرون باید بخوره. برای که اینا احزاب باطنی سری هن، وارثان همون بنی قریظه و بنی قینقاعی ها اومدن برای تخریب اسلام. عمل کرداشون اینو نشون میده. و حج البیت، و حج خانه خدا. اینا که صدها خانه خدا درست کردن، صدها کعبه برشون درست کردن برای خودشون، و حج کعبه های خودشون را، حج امام رضا رو بر حج بیت الله ترجیح میدن، برابر با 70 حج اکبر است. خب ببینم در اینجا پیامبر که این آیه رو شرح میده، چرا ولایت کجا شد؟ از ولایت چرا خبری نیست؟ شهادتین برداشتن جاش ولایت گذاشتن. میدونید اینه بازی با دین، اینه. و این اصول 5گانه که شعبده بازان ولایت تراش و امامت تراش با تک تکشون بازی کردن. این اصول 5گانه، این باور 5گانه بنای عظیم اسلام بر دوشش قرار میگیره که درش ولایت نیست. اینها البته اصول و هیچ خانه‌ای فقط بر پایه‌هاش بنا نمیشه. پایه‌ها رکن‌های اساسیه، لیکن در همه اینها تساهلی هست. انسان در عمر خودش 1 بار میگه لا اله الا الله محمد رسول الله، تو دلش میمونه تموم شد. اگر فقیر باشه زکات بهش واجب نمیشه. تازه زکات هم بده 1 بار در سال میده. روزه همچنین 1 بار در ساله، روزه واجب. تازه مریض و مسافر ازش معافن و ممکنه فدیه روزه بده اگه قابل علاج نباشه یا عاجز باشه. و حج خانه خدا هم برای اغنیای اونم 1 بار در عمر. میبینید که این احکام اسلام راهایی هست که انسان ازش معاف میشه. جز نماز روزانه 5 بار تکرار میشه و پیامبر میفرماد که رأس الامر کله
رأس الأمر كله الإسلام وعموده الصلاة. قله این کار اسلامه و پایه این کار ستون اصلیش نمازه. خب ولذا پیامبر فرق بین مشرک و مؤمن یکیش نمازه. عهدی که بین ما و بین اونها هست یکیش نمازه. هر که نماز ترک کنه کافره. صراحتا میگه، یعنی هرگز نمیفته. زکات بر فقیر واجب نمیشه، حج همچنین، روزه بر مریض واجب نیست، میتونه کفاره بده، جز نماز. ما ایستاده نماز میخونیم، نمیتونیم میشینیم، نمیتونیم بر پهلوی خود. اگر نتونستیم با اشاره نماز میخونیم، اگر با اشاره نتونستیم با اشاره به چشمها نماز میخونیم، اگر با اشاره به چشمها نتونستیم با قلب خود نماز میخونیم، تا اینکه به طور کلی انسان بیهوش بشه، خدا نکرده. و وقتی که خداوند میفرماد الذین یقیمون الصلاة، اونهایی که نماز به پا میدارن، آیا من و شما از اینا هستیم یا نه؟ اگر نماز به پا میدارید دوست خدا هستید، اگر نه دعا کن که خداوند به توفیق بده و خودت همت کن اولا که از دوستان خدا باشی. روایتی هست که یکی از علمای اهل کتاب عبدالله بن سلام پیش رسول خدا صلی الله علیه و سلم اومد و گفت که بعضی از اقوام ما بنی قریظه و بنی نذیر از وقتی که من مسلمان شدم ما رو ترک کردن، دیگه با من نمیشینن، بایکوتمون رو کردن. از حالت خودش شکوا کرد و این قرآن در ظرف 23 سال بنا به حوادث نازل شده، لیکن دین ستیزان کوردل، ابو جهل های بی بصیرت این چیزا رو نمیفهمن، کینه ها دلشون رو کور کرده. اما یک مؤمن که خرافات انداخته دور، خرافات ولایت تراشان انداخته دور، فهمیدن این چیزها براشون آسون. وقتی که این عالم بزرگوار یهودی که در یهودیت خودش یک مؤمن راستین بود و به کتاب خودش ایمان داشت، وقتی که پیغمبر اسلام ظهور کرد بر مبنای بشارت هایی که در کتابش دیده و هنوز هم هست، آخونده باش بازی میکنن، اومد و به پیغمبر اسلام ایمان آورد. این آیه نازل شد انما ولیکم الله و رسوله والذین آمنوا. یک ولایت از دست دادید، اینک ولی شما و امثال شما خدا و رسول و کسانی هستند که ایمان آوردند. صفاتشون چیه؟ نماز به پا می‌دارند، روزه میگیرند، زکات میدهند، در حالی که همه این کارها رو در حالت خشوع و خضوع میکنن. و بعد از این آیه عبدالله بن سلام گفت که خاخام سابق و مسلمان امروز گفت رضینا بالله و برسوله والمؤمنین و بالمؤمنین اولیاء، ما با دوست گرفتن خدا و رسول و مؤمنان خوشنودیم. اظهار خوشبختی کرد.
و روایت دیگری هم هست که ضعیف، سندش ضعیفه، بعدا میام رو سراغ این روایت که علی در حالت رکوع زکات داد. اصل روایت ضعیفه، هیچ عاقلی در حالت رکوع زکات نمیده و خود حضرت علی علیه السلام هرگز از چنین روایت های استناد نکرده. علی بسی برتر از این بوده که مدعیان تشیعش ادعا میکنند و علی پاکتر از اینه که مسیلمه های کذابی چون خمینی و خامنه‌ای و رفسنجانی و سیستانی پیرو او باشند. هر کس که خدا و رسولش را به دوستی بگیرد و کسانی که ایمان آورده اند فإن حزب الله هم الغالبون، اینها حزب خدایند و اینها پیروزند. آیا دوستان این رژیم کسانی هستند که نماز میخونند؟ دوستان این رژیم کمونیست ها هستند؟ بیدین ها هستند یا مسلمان ها؟ اینکه در کعبه، در خانه کعبه بمب منفجر میکرد، در سراسر ایران مسلمان ها رو داره میکشه. وقتی به دروغ بگه من حزب الله هم، واقعا این حزب خداست یا حزب شیطان؟ اگر این حزب خداست پس حزب ابلیس چیه؟ اینها اومدن برای نشر شیطان پرستی، لیکن به نام حزب الله. نفاق اینه، دورنگی اینه، تقیه اینه. مساجد رو خراب میکنن، مسلمان ها رو میکشند، اهل سنت هم میکشند، شیطان پرستی رو به گسترشه. مگر دولت فاطمی اینجوری نبود؟ مگر دولت صفوی اینجوری نبود؟ الان مگه به اسم آقا ما حزب اللهیم؟ نه خیلی شما حزب شیطانی. حزب الله با کسانی که نماز میخونن جنگ ندارن. مفهومی را که یکی از عالمان راستین و شیعیان راستین در این مورد نقل کرده خدمتتون نقل کنم از کتاب شاهراه اتحاد یا بررسی نصوص امامت به حاشیه آیت الله علامه برقعی، ابوالفضل برقعی که نوه 40 امام رضاست. منظر مرجعیت همه را به چالش می‌طلبید، لیکن این روباهان ولایت همچنان که الان از مناظره فرار میکنند اون موقع هم فرار میکردن. ایشون میگه که در این روایت های طولانی که آوردن برای خاتم بخشی یا رکوع زکات دادن حضرت علی ابن ابی طالب، میگه در این روایت ها به حدیث مجعول خاتم بخشی علی در نماز اشاره شده که این خود دلیل دیگری است بر کذب این روایت. حدیث خاتم بخشی علی علیه السلام را علمای اسلام مفصلا نقد و بطلان آن را ثابت کردند و علاقمندان می توانند به کتب مربوطه مراجعه کنند. من بعدا میارم اینا رو اگر وقت شد همین امروز. علی مرتضی که در حال نماز پیکان را از قدم مبارکش کشیدن متوجه نشد، چگونه در نماز متوجه سائل شد که آقا یک شخصی داره سوال میکنه بهش زکات بده؟ اینو مسخره کردن نیست؟ یعنی صدای سائل از درد بیرون کشیدن دیر موثرتر بود. 2. علی مرتضی که حالت رکوع از حالتهایی که ایما و اشاره در اون ممکن نیست، زیرا دو دست بر زانوها قرار دارند
و سر نیز کاملا خم شده و پایینه. از این رو با سر و صورت نمیتوان اشاره کرد. دیگران که سائلی که نه تنها در نماز جماعت شرکت نکرده بلکه مسلمانان نمازگزار را هم ملاحظه مسلمانان نمازگزار را هم نکرده و با سوال در مسجد مزاحم جمعیت خاطر و حضور قلب نمازگزاران شده بود، چه خصوصیتی داشت که امام ترجیح داد حتما زکات خود را به او بپردازد و صبر نفرمود تا نماز خود را به کمال خاتمه دهد و برای پرداخت زکات خیش فرد مستحق متعففی را بیابد که با الحاح سوال نکند. آیا چون کسی در مدینه وجود نداشت؟ دال مدعیان در تحمیل این روایت به آیه بر لفظ انما که از ادوات حصر تکیه و تأکید بسیار میکنند. به همین سبب ما میپرسیم چرا پیامبر صلی الله علیه و سلم یا ائمه دیگر هیچگاه زکاتشان را در حال رکوع نیز نپرداختند، در حال رکوع ندادند، نپرداختند؟ اگر ولایت و امامت به دادن زکات در رکوع است، در این صورت پیامبر و حضرات حسنین و فرزندان بزرگوارشان که در رکوع نمازشان زکات نپرداختند نباید بر مؤمنین ولایت داشته باشند. خلاف نیست که جز در مورد علی چنین ادعایی نشده و نه پیامبر صلی الله علیه و نه حضرات حسنین چنین کاری کردند. از این رو در این مورد که مصداق اعطاء زکات در رکوع نماز جز یک تن نیست، استعمال الفاظ جمع هیچ وجهی ندارد. این ولیکم بعد میگفت ولی شما، میگفت الله رسول المؤمنون یقیمون الصلاة، میگفت یقیم الصلاة، چرا میگفت یقیمون؟ یوتی الزکات، چرا میگفت یوتون؟ چرا گفت راکعون، میگفت هو راکع. و استعمال الفاظ جمع هیچ وجهی ندارد و خلاف بلاغت و فصاحت است که آیه شریفه برای معرفی یک فرد از الفاظ جمع خصوصا ضمیر هم استفاده می کند که اصلا در زبان عربی استعمال آن برای غیر جمع حتی به منظور اکرام هم معمول نیست برای افراد. به یوسف بدادیم این مرتبت که روی زمین یابد او منزلت. این مرتبت رو بهش میدیم. قبلا ابتلاش کردیم به مصیبت ها و الان ابتلاش میکنیم به نعمت ها. در مصیبت ها پیروز در آمد تا ببینیم در نعمت ها چه کار میکنه. وقتی که امام احمد ابن حنبل رضی الله تعالی عنه که مثل همه ائمه بزرگوار اسلام بعد از این که خلافت راشده شوری یعنی شورایی از شورا به سلطنت مبدل گشت به وسیله حکام زمان مظلوم واقع شدن، چون از کلمه حق پاسداری کردن. اگرچه حتی این خلفا اونهایی نیستند که آخوند به ما معرفی کرده، آخوند سبعیه شیاد که چهره همه تاریخ و بلجن کشیده، اونها نیستن. لیکن نسبت اونها را وقتی مقایسه میکنیم به بعدی هاشون که قابل مقایسه نیستن، یزید با خامنه‌ای و خمینی قابل مقایسه نیست.
اصلا قابل مقایسه نیست. یزید با اون همه ظلم و جورش، لیکن یزید ظالم جائر اون نیست که آخوند در ذهن ما ساخته. و این سخن بنده میدونم یعنی چی. امام احمد بن حنبل وقتی که از خلیفه وقت خودش به خاطر فتنه های کلامی فرقه‌ای که منشأش همی دیگران بودند، منشأش هم یونان بود و اساس فتنه را وابستگان کلیسا ایجاد کرده بودند که اینو در جای خود شرح دادم. در اون امتحانهای سخت پیروز در اومد تا اینکه خلیفه بعدی اونو مقرب کرد و در این تقرب همون حاضر نشد که مقرب سلطان و قدرت باشه، بر اینکه عالم و دانشمند متفکر به خصوص دیندار امام دین هر چقدر از قدرت دورتر باشه سخنش مستقل تره، افکارش مستقل تره، ناظر بر اعمال میتونه قویتر سخنشو بگه تا کسی که خود مصلحتی در اون اعمال داشته باشه. اولین کاری که استعمار در جهان اسلام کرد از بین بردن اوقاف، شهر دمشق نصف شهر دمشق اوقاف بود، همه اینها را از بین بردن تا ریشه ها را خشکانیدن و وقتی که حالت عوض شد، وضعیت سیاسی عوض شد و خلیفه وقت میخواد او رو اشتباهات قبلی رو جبران بکنه و اونو نزدیک خود بکنه، به پسرش میگه که این امتحان نعمت از اون امتحانهای قبلی از زندان و شکنجه و نه، این امتحان سخت‌تره. شاهد اینجاست، این امتحان سخت‌تره و به حمدالله موفق در اومد. خمینی در این امتحان ماهیتش، اون ماهیت خبیثش مشخص شد. فضل، نعمت‌های الهی، فضل الهی هر کسی هست میده، هر کسی بخواد میده، لیکن همه اینا امتحانه. خمینی وقتی که در نجف بود، وقتی که در ایران بود، بلا تشبیه چه نسبت خاک را با عالم پاک، لیکن به عنوان یک انسان در اون امتحانها ماهیتش کشف نشد و اگر خمینی در نجف میمرد یا در بهبوهه انقلاب میمرد یا کشته میشد، با عنوان یک بت در تاریخ ایران و در تاریخ قبر پرستان هم میموند. لیکن وقتی که خداوند قدرت رو بهش داد، در این امتحان چنان شکست خورد، چنان رسوا شد
وقتی که در نجف بود می گفت که مگسی را که در خانه اش هست با حوله بیرون کنید، روح دارد، حرام است، اذیتش نکنید. لیکن همین مگس اذیت نکن، وقتی که نگاه کنی، وقتی که انسان شخصیتش بر تقیه و نفاق پرورش پیدا میکنه، چطوری اطرافیان خودش رو، چطوری با خودش دروغ میگه. همین مگس نکش، وقتی که قدرت به دستش رسید آدم خوار شد. فتنه ای رو به پا کرد در منطقه، در ایران و عراق، که این فتنه هنوز آتشش، زبانهاش ادامه داره. كلما اوقدوا نارا للحرب اطفاها الله. در این امتحان نه که موفق در نیامد، بلکه شکستی مفتضحانه خورد که در تاریخ جهان با عنوان یک رهبر شیاد دینی جز با اسماعیل صفوی و نیرون و فرعون و استالین و لنین قابل مقایسه نیست، جز با شارون و هیتلر و بقیه جباران تاریخ قابل مقایسه نیست. چرا؟ بلکه از این امتحان بزرگ پیروز که در نیامد، به سختی هم شکست بود. امام غزالی به درستی این حرف میزنه که حب مقام، حب ریاست، با وجودی که از نظر اندیشه اسلامی، از نظر سیاستگزاران و سیاستمداران یا ایدئولوگ این میدانها در اسلام، سیاست یعنی اداره شؤون مردم، یعنی خدمت به مردم، از عبادت هایی است که از قرباتی است که بلکه یکی از بهترین قربات الهی است. لیکن با این وجود ایشون میگه که یکی از آخرین، به عنوان یک صوفی سالک، یکی از آخرین چیزهایی که از دل صدیقان، نه دل هر کسی حتی، بیرون میره، حب مقام و ریاسته. اینجاست که اسلام برای حاکم مسلمان شرط و شروطهای سختی گذاشته، برای که سرنوشت جامعه رو به دست هر درنده و گزنده ای دادن، به دست هر ملا و طلبه ای دادن، یعنی آنچه را که ما در کشور خود میبینیم، جز بدنامی برای دین و ایمان چیزی به بار نیاورد.
ولی باور کنید به فرض محال اگر خمینی و حواریونش و بلعنباورهاش و روحانیانش و شاگردانش در این امتحان بزرگ موفق می شدند، نه چهره ایران بلکه چهره منطقه عوض می شد. لیکن کسانی که شرایط را مهیا کرده اند تا سرداب رفته رو از ته سرداب بکشند و ببرند روی ماه، از BBC گرفته تا فرانسه، اینها نمیخواستند که چهره منطقه بهتر بشه، میخواستند وضعی را که الان هستش پیش بیاد. ولذا از تعصب‌های تاریخی، مذهبی، فرقه‌ای و از حماقت‌ها و بلاهت‌هایی که این تعصب‌ها به دنبال داره استفاده کردن و آنچه را که می‌بینیم به وجود آوردن، اونم به دست کی؟ به دست همین قبر پرستان و امام پرستان و ولایت پرستان. اگرچه کل مسئله در این خلاصه نمیشه، این یکی از هیچ مسئله اجتماعی یک دلیل نداره، یک سبب نداره. این یکی از مهمتریناش و ظاهرتریناشه. چرا؟ چون خمینی در امتحانی که در فضلی که خداوند بهش داده بود موفق در نیامد. داده بود یعنی مقدر کرده بود، به این معنا. به یوسف بدادیم این مرتبت که روی زمین یابد او منزلت. دنیا رو به دوست و دشمنش میده خداوند، هم به دوستش هم به دشمنش. آخرت را فقط به دوستانش، به کسانی که دنبالش رفتن. معقول هم نیست که به کسانی که آدم تو یک کشور کار میکنه حقوقش از کشور دیگه بگیره، چیز معقولی هم نیست. به یوسف بدادیم این مرتبت که روی زمین یابد او منزلت. شود حاکم سرزمینی که خواست که این رحمت از سوی یکتا خداست. خب اگر سوی یکتا خدایه، پس چرا موهومات رو صدا میکنید؟ چرا امام زمانی بر خود تراشیده اید؟ چرا خدایی به نام امام زمان ساخته اید؟ اونو ولی عصر نامیده اید؟ عصری را که خدا درست کرده، زمانی را که خدا خلق کرده، چرا به شخصی میدهید که از پدر متولد نشده؟ اندکی عقل، ذره ای انصاف، ذره ای اندیشه. ولی وقتی که مبنای دیانت بر جهالت باشه، زهی بلاهت.
متشکرم. شما چطورین؟ از روشنگرای شما خیلی خیلی متشکریم. خواهش میکنم. دوست داشتم فقط ازتون تشکر کنم که این برنامه خوب برای ما داره اجرا میکنه و ما میبینیم و مورد استفاده همه ایرانیان قرار گرفته. خواهش میکنم. و به حمدالله روز به روز به تعداد بینندگان و طرفداران این برنامه داره اضافه میشه. خیلی متشکرم. هرچند تعدادی مغرض هم هستن که این برنامه ها رو به هم میریزن، با بی‌ادبی های خودشون میخوان ثابت کنن که این برنامه داره تاثیرگذاری میکنه. چون اگر برنامه واقعا مورد تاثیر نبود و این برنامه اگر طرفدار نداشت، ضرورت داشت که اینا بیان اینقدر در برنامه با تلفن های خودشون که بی ربط هم هست برنامه رو به هم بزنن. ولی به حمدالله تا به حال برنامه به بهترین نحو پیش رفته. شکر خدا. همچنین پیش خواهد رفت. به امید خدا. ما شما از روشنگری‌هایتون بسیار بسیار متشکریم. خواهش میکنم. مت کشیدیم و این کار بسیار بزرگ رو به عهده گرفتین. سلامت باشین. بدانید از ایزد چارساز، نگردید خود هیچگه بی نیاز. باز توکل بر خدا کرد، ایزد چارساز. نگفت امام زمان پشت پناهتون مثل مشرکان قبر پرست امروز ما نبود که خدا را واسطه کنند پیش امام زمان، مثل کلاش تلویزیون سلام، قزوینی و هدایتی و اینها. خدا رو واسطه میکنم پیش امام زمان. ای خدا اعمال ما را مرضی قلب امام زمان بگردم. پس امام در اندیشه اینها، در دل اینها از کار اصلی رو امام زمان میکنه. خدای اصلی اونه، بقیه برای بازیه، بقیه برای بازیه، برای فریب دادن مردمه. و اصل عقیده ولایت همینه، اصل سخنی که خمینی پلید گفت همینه. لیکن مردم این چیزا رو نمیدونن، بلکه هر کسی خواسته این چیزا رو روشن کنه کشتنش. اینجاست که من میگم اندیشه ولایت در تاریخ اسلام بزرگترین ضربه و توطئه بر علیه اسلام بوده، بدون هیچ شک شبهه‌ای. ولذا وقتی از مناظره فرار میکنند، از گفتگو فرار میکنند، اونا میدونن چیکار میکنند. لیکن نمیخوان مشتاشون باز بشه، نمیخوان در میان مردم رسوا بشن. میرن یه تونسی میارن، میرن یه عراقی میارن. خود شما چی؟ 300-400 نفر 1000 نفر آخوند مفتخور، شما چیکار میکنی پس؟ بر پابوسی خوبی؟ میر پا مصباح یزدی رو ببین، پای خامنه‌ای رو میلیسه. برای این کارا شما درست شدین ولایت بازان، پالیس ها، یا قبر میلیسید و خود اون رمال تهران اون قبر میلیسه، دیگران میاد پاشو میلیسن. این شخصیتی که در از ولایت شما درست کردید پالیس و قبلیس. آره، هر که خدا رو رها کنه این چونی ذلیل میشه، این چونی خار میشه. همه اینها منشأ سیاسی داره. اون آقا قبر میلیسه و قبر میبوسه تا اینکه سردسته قبر پرستان باشه، و این آقا پاشو میلیسه برای که احمدی نژاد رو بیاره. لیکن مردم در این میدان فکر میکنند که علی آباد هم شهریه. اینا رو مقدس میدونند، فکر میکنند این کارهای آل بیته. موقع دیروز معمم امروز 5 میگیرد چون شده مؤمن و مسلمانا. عجیبه، این حوادث بزرگ انسان رو بیدار نکنه. من نمیدونم چطوری انسان بیدار میشه.
بدانید از ایزد چاره ساز نگردید خود هیچگه بی نیاز. به غیر از خداوند رب جهان کسی نیست فرمان روای زمان. پس این موهوم ولی عصر چیه؟ که ملت ها را به وسیلش خر کرده اید. با عرض معذرت، مردم را به وسیلش ابله کرده اید، پیروانتان و مقلدانتان. تاریخ را به وسیلش آشفته کرده اید و به لجن مالیده اید. اسلام را به وسیلش رسوا کرده اید و مسلمانان را به وسیلش مبتلا کرده اید. این چیه؟ ما انتقام آبا اجدادمون رو میگیریم، انتقام آتشکده رو میگیریم، انتقام کلیسا رو میگیریم، انتقام کلیسا رو میگیریم. ما کار خودمون رو میکنیم. الان شما نمیفهمید ما چیکار کنیم. راست میگه، اون کار خودشو میکنه. حرفش درسته، ما نمیفهمیم. مشکل رو خودمونه، مشکل در میان مردمه، مشکل در میان مسلمان هست. اون کار خودشو میکنه و هر منافقی این کار اینطوره، هر نیرنگ بازی اینطوره، هر شیادی اینجوریه. شیخ مدرسه گفت به همارش هر که میشود خر میشوند سوارش. اینها قبل از اینکه بیان به قدرت برسن قرنها طول کشیده تا انسان و انسانیت انسان رو به ابتذال کشوندن. عقل رو خراب کردن، وجدان رو خراب کردن، دین رو خراب کردن، تاریخ رو خراب کردن با فرهنگ سازی های متنوع. بعد خب نتیجهش این میشه دیگه. لیکن قرآن همچون نوری در میان مردم میدرخشه. اینجاست که قرآن میگه هر کسی این کتاب پشت سرش بذاره خار و ذلیل میشه. مسلمان ها عموما و مسلمانان ایرانی خصوصا 5 قرن که با این کتاب خداحافظی کردن، اونا به وسیله آخوند. وسیله خداحافظیشون مرجع و آخوند و مولا و قبر پرست و امام پرست بوده و یک شیادی عجیب تاریخی و یک نیرنگ بازی عجیب تاریخی. خب پشت سر گذاشتن ببینیم چه مبتلا شدن به پالیسی و به قبلیسی. رمال تهران میشه قبر میدیسه، فیلسوف نمیدونم فیلسوف آفتابه، فیلسوف تمساح، این میره پاشو میدیسه. شما در دنیای غرب یک همچین منظرهایی رو میبینی، دین ندارن ولی آزادن، در دنیاشون آزادن، دین و رها. چه کار خوبی کردن که دینشون همچنین بودا، دینشون این چنین بود. ولتر میره پای کیه اون پاپ رنان بود فکر کنم، چاپلوسی میکرد. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. یاد بیاور اون وقتی را که خطاب کیه؟ به تاجدار رسول، چون این کتاب بر اون نازل شده. اگر آنطوری که آقای سروش میگه که این کتاب از ولایت خودشه، یعنی خودش به خودش اینجوری میگه، مسخره واقعا. متاسفانه قرن هاست که تشیع در دایره قلوب افتاده، یا افراط یا تفرید. اینجا افراط، تفرید آخونده رو در این نقطه که دادند قرآن رو به امام زمان با خودش برده شه.
یا قابل فهم نیست، همچنان که خمینی میگه اسرار قرآن رو نتونستن بیان کنن. اینا همش حیله های ابلیسی است که در لباس مذهب در اومده. ای محمد علیه السلام و علی آله و صحبه الکرام، وقتی که یوسف به پدرش گفت ای پدر من در خواب دیدم. چرا خواب دیده؟ 11 ستاره رو، 11 کوكبا و خورشید و ماهو که چی؟ که بر من سجده کردن، برایم سجده کردن. بالاخره اون دین رها شد. اون چی الان در مغرب زمینه به قول دکتر مسیری پیغمبرشون امروز مسیح نیست، مسیح سرمشقشون نیست علیه السلام، سرمشقشون داروین یهودیه، افکار اونه که رایجه، منفعت پرستی، آزادی جنس، لذت از همه چیز بردن. شما یک کشیش راستگو سراغ دارد که این مسئله روشن کنه؟ همش چسبیدن تو این تلویزیون ها، دلتا بیزا بده دلتا بیزا بده، شیاد ها کلاشا. خب شما دلتا به عیسی دادید، چیکار کردید؟ عیسی که خداش کردید اگه دلتون دادی، پس چرا 100 میلیون دلار به خاطر همجنس بازی ها و بچه بازی ها اینا چیه؟ لیکن یعقوب پیغمبر علیه السلام به قبر پناه نمیبره، به قبر آبا، اینا همه پیغمبر زاده اند، به قبر و قبر سازی و امام زمان بازی پناه نمیبره. هنوز پروس در میانشون ایجاد نشده، هنوز و ایرانگرانی که با دینشون بازی کنند به وجود نیامده، بعدها اینا ایجاد شدن. هنوز در راه توحیدند، هنوز بر راه اسلامند. میگه که بدانید از ایزد چاره‌ساز، نگفت از امام زمان چاره‌ساز نگفت از سرداب چاره‌ساز، از چمکران چاره‌ساز. دیگه به این ابتذال و به این رسوایی و این فضاحت تاریخ دین دوچار نشده بود. خداوند رب جهان کسی نیست فرمان روای زمان، یعنی کسی هیچ کاره نیست، هیچ کسی هیچ کاره نیست. آقا مرده ها زندن تلویزیون سلام نگاه کنید، عجیبا، مرده ها زندن، چه مسخره ایه؟ مسابقه بین تلویزیون سلام، بین تلویزیون محبت بر انسان پرستی، بر خدا سازی، صفات خدا رو به انسان ها دادن. با این تفاوت که تلویزیون محبت به 1 نفر میده، اینا به 100 نفر میدن، به 12 نفر که مشخصه، بعدم دروازه بازه. به غیر از خداوند رب جهان کسی نیست فرمان روای زمان. توکل نماییم بر او تمام، که او را بخوانند اهل مقام. بسیار خوب، چه حرف جالبی. پس توکل رو باید بر خدا کرد. پس این موهومات، این بت‌ها، این وثن‌ها که شما ساخته اید و بر هر قبری در مشهد، در قم، در نجف یک بتخانه درست کرده اید، یک کعبه درست کرده اید بلا تشبیه. پس اینا چیه؟
آقای خامنه‌ای از خدا بترس. این آیه ها رو شما میفهمید. با 4 تا روایت خودتو فریب نده. با 4 نفر که پاتو میلیسه خودتو فریب نده. روز قیامت از این آیات سوال خواهی شد. تک تک گمراهی هایی که در کشور صورت بگیره ازشون سوال خواهی شد. به فرض این که آقا در دلت راضی نباشید، اما خودت پشتیبان اونها هستید و بانیان اونها، حساب همه اینها رو پس خواهید داد. مذهبی به نام وهابیت وجود نداره، یه دروغ بیش نیست. بلکه اونهایی که در لباس وهابیت با اهل سنت می جنگند، هدفشون اینه که با کل کتاب و سنت، با عقیده اهل سنت بجنگند. لیکن چون اهل سنت اکثریت مسلمانان جهان رو تشکیل میدن، چون این جرأتی ندارن، ناچارن طبق روش همیشگی و زبونانه خود با نامه‌های دیگر با اونها بجنگن. از همه مذاهب اسلامی، مذاهب اهل سنت به سنت بیشتر چنگ میزنن. به هیچ مذهبی هم تعصب ندارن، با وجود که خودشون حنبلی مذهبن عموما، لیکن به هیچ مذهبی تعصب ندارن. اگر دلیل حنفی قوی تر باشه اونو میپذیرن، دلیل شافعی قوی تر باشه اونو میپذیرن، دلیل مالکی قوی تر باشه اونو میپذیرن. این چیزی است که رافضیان مدعی ولایت را با سردستگی خمینی و سیستانی ناراحت کرده. بلکه این منطق قویه. اما اونطور که عرض کردم، ابو حنیفه، شافعی، مالک، احمد ابن حنبل، جعفر صادق و بقیه ائمه اسلام بدون استثناء همشون اهل سنت و جماعت بودن. همشون کتاب و سنت رو پیروی میکردن. هیچ کدومشون اعتقاد نه رافضیان رو داشتن نه بدعت هایی که بعدها درست شد. اما به طور مطلق باورهای آخوندی مدعی تشیع امروز را نداشتن بدون هیچ تردیدی. و به این خاطر که این شیادان به جای اینکه رو در رو گفتگو کنن، در این تلویزیون آن تلویزیون شیادی میکنن، برای که 4 قرون جمع کنند. خمسا کافیشون نیستش با جنگ شیعه و سنی، با جنگ وهابی شیعی نمیدونم آلت دست امریکا بشن، منطقه رو ویران کنند همچنان که عراق و افغانستان رو ویران کردن. اینها نوکرانی بیش نیستند. 1000 سال هم به جان اسلام افتادن، در لباس تشیع خودشون رو قائم کردن تا شناخته نشن. شیعه نیستن. شیعه علی کسی است که پیرو عقاید علی باشه. خمینی شیعه علی است، سیستانی شیعه علی است، پس چرا همکاری با CIA و موساد میکنن؟ علی نوکر CIA و موساد بود. بزرگترین دزدان تاریخی، بزرگترین دجالان تاریخ هستن. فرق خوارج با روافض چیه؟ خوارج همون رافضیان قدیمن که اول رافضی بودن، بعد خارجی شدن بعد از خروجشون به حضرت علی. لیکن فرقشون در اینه که خوارج صادقن، روافض کاذب. در پیش خوارج شما دروغ بگید کافر میشید. در مقابل مدعیان تشیع رو نگاه کنید که هرچی دروغ در عالم پیش اینهاست و هر دوشون هم تکفیری هن، هر دوشون غالی هن. خوارج در خونریزی افراط میکنن، شیعه در بشرپرستی و در قبرپرستی و شرکشون زیاده. مشکل اینجاه. تشیع یک مذهب سیاسیه که در دوران در طی قرون متمادی افراطی تر شده.
خوارج و بقیه مذاهب همه معتدلتر شدن، وارد کم کم به اهل سنت نزدیکتر شدن. در ساحل جنوبی یا جنوب شرقی دریای مدیترانه یه زمین خوش آب و هوا وجود داره به نام فلسطین. این سرزمین برای کشاورزی، برای دامپروری بسیار مستعده و این سرزمین رو خداوند مبارک نامیده، فلسطین و ماحولش را، سرزمین شام را یا شامات را، و برای کشاورزی، برای دامپروری بسیار مستعده و دارای تپه هایی است که کم ارتفاعه، درهاش خیلی عمیق نیست. باد و نسیم مفید مدیترانه به حد کامل در اینجا مورد استفاده قرار گرفته میشه. کنعانیان در قدیم در این سرزمین ساکن بودند و به همین مناسبت اینجا رو سرزمین کنعان میگویند و این قبله اول مسلمانانه که امروز در اشغال صهیونیست های افراطی و دو آتشه‌ای است که به قول دکتر بنی صدر سگ پاسبان امریکا می باشند. همین ها سابقا مزدور استعمار بریتانیا بودند. اینهایی که الان این همه دفاع از اقلیت ها، ادعای دفاع از اقلیت ها رو میکنن به خاطر استعماره، به خاطر اینها رو سوء استفاده بکنن. ولی چرا وقتی اهل سنت در اقلیت قرار میگیرن هیچ کسی ازشون دفاع نمیکنه؟ در ایران کسی ازشون دفاع نمیکنه، هیچ کشور بزرگی نه کوچکی. به هر حال اینایی که الان به قولای بنی صدر سگ پاسبان امریکان در خاورمیانه، امروز همه آتش پارهای خاورمیانه و سرزمین و بین النهرین و کشورهای مسلمان نتیجه همین آتش صهیونیستی است که با فریبی شبیه امام زمان شیعه، خود امامت را همینا درست کردن و اونها با فریبی شبیه همین یهودیان رو فریفتن، در صورتی که همه رهبران سیاسیشون لایکن. همه رو در این سرزمین اشغالی جمع کردن تا به قول یهودیان اصلی که تابع توراتن تا یهودیان رو بکشتن بدن. چون هیچ استعمار و زورگویی و نجات پرستی دائمی نیست. فرانسه 130 سال نزدیک بیکنیم قرن در الجزایر بود، با خون الجزایریان فرانسه را آباد کرد. بالاخره کجا شد؟ و قصر هذا زورگویی، نجات پرستی دائمی نیست، پایان داره. اگرچه رسانه های بیرونی ایرانیان غالباً یا مزدور صهیونیستان یا با سازشون میرقصند. امروز اگر بادی، ببخشید اینجوری استفاده میکنم، از شکم اسرائیل و اسرائیلیان خارج بشه، تلویزیون های ایرانی رو که در بیرون هستن، بخصوص ایران و تلویزیون ایران اینترنشنال و افغان اینترنشنال و بقیه، به خاطر این باد جشن میگیرن و این باد رو به یک سمفونی مبدلش میکنن. آرزو شما هر روز نگاه کنی از اسرائیل خبر دارن، که از سه بزنه اسرائیل خبر دارن. اهل سنت در ایران کشته میشن، کسی بهشون اهمیت، همین تلویزیونای مزدور کسی بهشون اهمیت نمیده.
لیکن چون اینها ناحقند، حق پایدار، ناحق نابود میشه. همین ها رو نگاه کنید. در مقابل بر علیه طالبان همین تلویزیون ها چقدر دروغ میسازن، چقدر افترا پخش میکنن تا خوشرخصی خودشونو برای اربابانشون ثابت کنن. و قرآن کریم میفرماید که یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ای کسانی که ایمان آورده اید، همانطور که حق تقواست از خداوند پرهیز کنید، پرهیز داشته باشید، تقوا داشته باشید و نمیرید مگر اینکه شما مسلمانید. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله و قولوا قولا سدیدا. این آیه رو در یک کنفرانس در ایران تفسیر کردم، همونجا منو نگه داشتم. رئیس اطلاعات نامه نوشت که بسه در جمهوری شیطانی ایران تفسیر آیه قرآن اگر به نفعشون نباشه ممنوعه. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله، ای کسانی که ایمان آورده اید، از خداوند با خداوند پارسا پیشه باشید، تقوا پیشه کنید. و قولوا قولا سدیدا، و سخن درست و محکم بگویید، راست بگویید، عصا را از وسط نگیرید، زبان ایور اونور کج نکنید تا مردم نفهمند بالاخره شما چه گفتید. هم خدا را راضی کنید، هم خرما را، این کارو نکنید. هم ولایت شیطان داشته باشید و هم ولایت الله نه. قولوا قولا سدیدا، سخن درست و نیکو بگویید. اگر چنین کردید یصلح لکم اعمالکم، اگر سخن درست گفتید، راستگو بودید، اعمالتون رو خدا درست میکنه. اون نتیجه اینه. دوستان لطف کنید الان زنگ نزنید. من وقتی تلفن ها رو در نیم ساعت اخیر باز میکنم، الان خودتون رو مشغول نکنید. من هم تلفن ها رو بستم. این پس کارهای الهی، سنت های الهی در جامعه، در شرع، در دین، همش با علت و معلوله جز در استثناءات. اگر راست گفتید اعمالتون رو درست میکنم و یغفر لکم ذنوبکم، و بالاتر از اون گناهاتون رو هم میبخشه. و من یطع الله و رسوله فقد فاز فوزا عظیما. هر کسی که از خدا و رسولش پیروی کند، نه کس دیگه، نه از امام، نه از شیخ، نه از مولا، نه از مرجع، نه از مفتی، نه از هیچ کسی، پیروی از آن خدا و رسوله. هر کسی خودش رو جای خدا و رسول قرار بده اون شیطانه، نباید ازش اطاعت کرد. اسمشو هر چی میخواد بذاره، میخواد اسمشو ولی فقیه بذاره، میخواد اسمشو طاغوت بذاره، میخواد اسمشو فرعون بذاره، هر چی میخواد باشه. اطاعت انسان از آن کسی است که او رو خلق کرده. فقط رسول هم واسطه بین، چون خدا گفته از رسول پیروی کنید، چون سخن خدا را بیان میکنه. و این چنین بود که بشریت در ظلمت‌های جهل و تاریکی بود و شرک به خدا و بد اخلاقی و ویرانگری در میان مردم منتشر بود. و مردم هم سه گروه بودند. یکی اصحاب کتاب بودند، کتابی که تحریف تبدیل شده بود، جز مفاهیم عمومی، جمله های تحریف شده ازش چیزی نمانده بود، که اون هم با اون دنیا خرید میکردند. مثل بسیاری از ولایت پیشگان خود ما کتاب خدا رو عوض کرده اند و توضیح المسائل به جاش گذاشته اند. اون موقع این چنین بود.
و ولایت خدا رو با ولایت شیطان تبدیل کرده بودند و لذا توفیق الهی از دستشون رفت و جز شکست، جز خذلان چیزی نصیبشون نشد. و گروه دیگری از مردم ملحدانی بودند که نه به خدا ایمان داشتند، نه به ملائکه، نه به کتبش، نه به رسولش، نه به مبدأ، نه به معاد، نه به بهشت، نه به هیچ چیز از این را ایمانی نداشتند. ای که خود رب فعالی هست، فعال ما یشاء، هیچ کدوم از اینا، بعضی ها الان هم هستند، خیلیشون الان هم هستند، یا آفتاب میپرستیدند یا امثال یا ستاره میپرستیدند، مثل سابعه و مثل ملحدان فلاسفه و امثالشون، زندیق های متعدد. گروه سومی بودند بت پرستان که در جاهلیت عجیبی زندگی میکردند که زندگیشون بر سلب و نهب بود، بر غارت بود و اعتداء به حرمات الهی بود و رذائل و فواحش در میانشون منتشر شد، شرابخواری، زنا، بد اخلاقی و احوال جزیره العرب این چنین بود. خداوند برای نجات بشریت از این بدبختی، از این جهالت، از این زلالت رحمت للعالمین را مبعوث کرد تا با اذن الهی و با کتاب الهی مردم را از همه این ظلمت ها نجات بده. او ابوبکر صدیق بود. عمر را به جانشینی خود کاندید کرد و مسلمانان را وصیت کرد که او را خلیفه بکنند و مسلمانان نیز با او بیعت کردند و بعد از بیعت مسلمانان با حضرت عمر ایشون امیر المؤمنین شد و همون مسیر دوست سابق خودش را ادامه داد و شهرها فتح کرد، کشورها را فتح کرد و بسیاری از دولت‌های طاغوتی رو از بین برد و سرزمین مسلمانان وسعت پیدا کرد و با شمشیر عدالت خودش عرشهای کفر و طغیان را از بین برد و لذا دشمنانی که از 3 دین شکست خورده، از 2 قدرت بزرگ و از 3 دین شکست خورده در مقابل او دوام نیاوردند، همینطوری به تماشا ننشستند و به زودی هم درک کردند که اونها یارای ایستادگی در مقابل این کتاب و این امت نو خواسته رو، این امت جدید را که تازه به پا خواسته ندارند. ولذا برای جنگ با اسلام، برای جنگ با آخرین پیام الهی اسلوبی جدید رو اختراع کردند، اسلوب مکر، خدعه، فتنه انگیزی در میان مسلمانان. و در اینجا بود که توطئهاشون، کیدهاشون، مکرهاشون برای از بین بردن اسلام متعدد و متنوع شد. از یک طرف نماینده یزدگرد، قدرت شکست خورده آن روز، نماینده آتش پرستان زرتشتی، به رهبری ابولولو مجوس زردشتی که قبرش چه الان و چه در رژیم سابق زیارتگاه شده است. چطوری کسی که ادعای اسلام میکنه قبر یک نفر زردشتی رو زیارتگاه کرده، این قبلا به هیچ وجهی در منطق دینی پذیرفته نیست. اما میبینید همطور که در افسر
بقعه مبارکه بابا شجاع الدین. تا اینجا بدونید که این دشمنی با اسلام بهر علی نیست. و این که شما میبینید قبر فیروز نهاوندی یا ابو لولو هستش که در رژیم سابق و چه الان زیارتگاه قبر پرستان و مرد پرستانی است در زیر لوای اهل بیت. شما نگاه کنید، خود قیاس کن. و اولین توطئه‌اش را بر ضد عادلترین خلیفه مسلمین، شخصی که بعد از او جهان مثلش را به خود ندیده، انجام داد. و وقتی که کشته شد، شهید شد، چه گفت؟ گفت شکر خدا که خون من دست کسی ریخته نشد که یک سجده در اسلام انجام داده باشه. ببینید که همت هر کسی، سخن هر کسی به اندازه همت اوست و اهتمام اوست. حضرت عمر شهید شد، حضرت عثمان رو مردم انتخاب کردن، لیکن مشکل عثمان این بود که بعد از عمر اومده بود. عمر شخصیتی قوی، تنها مشکل عثمان اینه، به قول عقاد شخصیتی قوی و بسیار به خود سختگیر. و وقتی که حضرت عثمان به روی کار اومد، سنت دو خلیفه قبل، دو جانشین قبل رو انجام داد، لیکن اون شدت و سختگیری رو که لازم بود نداشت. ولذا فراماسون های زمان، توطئه‌گران زمان، شکست خوردگان سابق از خلال جمعیت های سری و متفق با هم که همه اینها نیاز به تزهای دکترا داره، مخصوصا شکست خوردگان بنی قینقاع، بنی نذیر، اهل خیبر، اینها همه با هم علاوه از دولت روم شکست خورده و یزدگرد شکست خورده، دولت ساسانی شکست خورده، همه اینها با هم نقشه ریختند که برای از بین بردن این قدرت جدید که اسلافشون رو از بین برده، دولت‌هایشون رو از بین برده، در ظرف مدت کوتاهی معجزه تاریخ رو انجام داده، انتقام بگیرن. ولذا شخصی ماکر، خمینی زمان، خاخامی به نام عبدالله ابن سبع یمانی، شخصی بود بسیار ماکر، برای ایجاد اختلاف در میان مسلمانان، برای نقشه کشی، برای از بین بردن وحدت کلمه، برای تفرقه کردن مسلمانان، مخصوصا که در دین سابق خودش تجربه های طولانی داشت، کاندید شد. و وقتی که جمعیت های سری، فراماسورهای زمان، ویرانگران زمان لیاقتش را، مکاریش را، شایستگیش را برای ایجاد چنین فتنه عظیم در میان مسلمین دیدند، او را مثل خمینی به ماه بردند و براش تبلیغات کردند.
و این خاخام به ظاهر مسلمان شده شروع کرد به تحرکات خودش در زیر لوای اسلام، در زیر عبای اسلام، که همون تجربه پولس را در مسیحیت تکرار بکنه و تظاهر به امر معروف و نهی از منکر کرد. به هنوز جمله خمینی رو یاد نگرفته بود، هنوز حرف از اسلام راستین نمیتونست بزنه. اسلام راستین و شاگردانش ازش بهتر یاد گرفتن. میگفت نه، باید امر معروف کنی. آمده به اصحاب محمد، کسانی را که دومین